لم يكن له كفوا أحد والصلاة والسلام على من سمي في السماء بأحمد وفي الأرض بأبي القاسم محمد وعلى آله وصحبه إلى الأبد. أما بعد، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. صدق الله مولانا العظيم. وأيضا قال الله تبارك وتعالى في شأن حبيبه ونبيه مخبرا وآمرا: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم إنك حميد مجيد. دوستان نهایت گرامی، سروران عزیز، بزرگواران، جوانان ارجمند، خواهر و مادری که وسیلتاً همیشه آواز مرا میشنوند و عزیزانی که به واسطه صفحات مجازی ما را تماشا میکنند، السلام علیکم و رحمت الله تعالی و برکاته. از درگاه حضرت حق سبحانه و تعالی عاجزانه استدعا می کنم که ای رب کریم، ای پروردگاری که صفت تو رحمان و رحیم است، برای این عزیزان و بندگانت که از راههای دور در خانه تو تشریف آوردن، پروردگارا با قلب مملو از امید و رحمت به در تو آمده ایم. خدایا ما را از در خودت ناامید برمگردان. الله اجر بی پایان به تک تک و فرد شما عزیزان نصیب بگرداند. آخرین جمعه هست که از ماه شعبان که یک و دو روز بعد ماه در استقبال ما، ماه به سوی ما در حرکت است که اگر تمام بدن ما موهای زبان شود و توصیف ایما را بکنیم، نمیتوانیم که توصیف ما را بکنیم. من ناگزیر موضوعی را انتخاب کردم: استقبال از ماه خدا.
استقبال از مهمان خدا یعنی ماه مبارک رمضان. خوشا و سعادت اونهایی که خوشحال هستند که رمضان آمد. اگر ما و شما خوشحال هستیم که رمضان آمد، یک بار بگوین الحمدلله. ولی اونهایی که ناراض شدن، اونهایی که ناراحت شدن، اونهایی که دلتنگ شدن، اونهایی که افسرده هستند که چرا ماه رمضان آمد، الله به اونها هدایت نصیب بگرداند. ماه آمده و قرار است می آید که ما را پاک می کند. ماهی که 11 ماه غفلت، 11 ماه معصیت، 11 ماه سستی، 11 ماه دوری از الله، 11 ماه برنگشتن به سوی مسجد خانه الله، اینها را همه از ذهن مسلمان پاک می کند. شما این هفته اخیر همین شعبان است و ماه مبارک رمضان یک دو روز بعد می آید و این هفته ای هست که مردم همه به سیاحت رفتن، چون دیگه هفته ندارن. هفته دیگه شاید دیگه جایم نباشه. یک برکت این ماه امی است که این ماه بی نماز رم سر نماز می آید. این ماه ماهی است او کسی که در 11 ماه اشک نریختانده، 12 ماه اشک می ریزانه. این ماهی تو ماهی با برکت هست. او کسی که در 11 ماه سیگرت زده، در 11 ماه نسوار زده، در 11 ماه خدایی ناکرده از شراب استفاده کرده، باز این ماه ماهی با برکت است. اونم شرابیم باز روزه میگیره. بگو الله اکبر. ماه مبارک است. بسیار کم پیدا میکنی جوانی که در ماه مبارک رمضان با موسیقی بشنوه. رسول صلی الله علیه و سلم، حضرت سلمان فارسی رضی الله تعالی عنه میفرماید یک روز پیامبر بزرگوار ما صلی الله علیه و سلم تشریف آوردن، از حجره بیرون شدن، به منبر رفتن بالا. خطبنا رسول الله صلی الله علیه و سلم فی آخر یوم من شعبان. رسول صلی الله علیه و سلم، حدیث 3336 بیهقی است. حضرت سلمان می فرماید رسول صلی الله علیه و سلم بیرون شدن از حجره مبارک، برای ما یک خطبه ایراد کردند. فرمودند قد اضلکم شهر عظیم، ای امتان من، ای اصحاب من، ای بندگان خدا، قد اضلکم، تشریف آورده در شرف حضور از بر شما شهر عظیم، ماه بسیار بزرگ، ماه بسیار بزرگ. و بعد فرمود و شهر مبارک، بر شما طلوع کرده ماه مبارک. الله اکبر. شب این ماه مبارک است، سحر این ماه مبارک است. بعضی از مسلمان ها هستند تمام شبم در ماه مبارک رمضان نمیخوابند. در ساعت و دقیقه روز این ماه مبارک است. مسلمان اگر خواب میکنه در این ماه، رسول صلی الله علیه و سلم میفرماید خوابش هم عبادت شمار میشه. بگو الله اکبر. خوابش هم عبادت شمار میشه. اگر خاموش مینشینه، خاموشیش تسبیح شمار میشه. الله اکبر. عزیزان من، اما برادر خوب و نازنین و شهید منبر ما حیات الدین صاحبی رحمت الله علیه یک جمله خیلی جالب میگفت خدایا پیش از این که رمضان را بیاوری ما را پاک بگردان.
و این من میگم پروردگارا پیش از این که این ماه مبارک را بیاوری ما را پاک بگردن. عزیز من، این ماه پاکی هست، ماهی است که در حقیقت حمام برای پاکی گناهان ما. هر چقدر شرک گناه داری، هر چقدر چهره خود را با گناه سیاه کرده، هر چقدر قلب ما با گناه سیاه است و هر چقدر وجود و دست و پای ما با گناه آلوده شده، الله جل مجدو ماه را به استقبال مسلمان ها فرستاده که کل ما را پاک میگرداند، به شرطی که ما از این ما استقبال بکنیم، به شرطی که مسلمان حیا پیدا کند، به شرطی که مسلمان شرم پیدا کند، به شرطی که مسلمان در ماه مبارک رمضان ترک نماز نکند، به شرطی که مسلمان بهانه ها نیاورد. تا هنوز رمضان نرسیده بهانه ها از طریق گوشی به ما میرسد. مولوی صاحب من مشکل معده دارم، مولوی صاحب مشکل گرده دارم، مولوی صاحب فلانی مشکل دارم، در فلانی جای کار میکنم، در تندور نان پخته میکنم، فلان و فلان و فلان. چقدر بدبخت است اون انسانی که ماه مبارک رمضان میآید بهانه میکند. ماه مبارک رمضان میآید هنوز آماده نیست، رحمت خدا آمده هنوز آماده نیست که داخلش برود. خدا حمام برای پاک کردن گناهان ما فرستاده، هنوز آماده نیست که خود را بشوییم. ما این چقدر بدبخت است. رسول الله صلی الله علیه و سلم میفرماید من حرمها فقد حرم الخیر كله. حدیث ابن ماجه صحیح هم هست. رسول الله صلی الله علیه و سلم میفرماید کسی که محروم می شود از برکت ماه مبارک رمضان، از فضیلت ماه مبارک رمضان، از رحمت ماه مبارک رمضان، رسول الله صلی الله علیه و سلم فرمود از کل دروازه های خیر محروم است، از کل دروازه های خیر محروم است. ولا یحرم خیرها الا محروم. از این ماه محروم نمی باشد، از ماه مبارک رمضان، از فضیلتش، برکتش، رحمتش، مغفرتش، مگر کسی که محروم باشه، مگر کسی را که خدا محروم قرار داده باشه. رمضان چند تا حرف است؟ را، میم، ضاد، الف، نون. چند تا؟ هر 5 حرفش بوی جنت میده. بگو الله اکبر. هر 5 حرفش بوی جنت میدهد. رایش به معنای رحمت. الله اکبر. ماه رحمت است. رایش به معنای رحمت. این ماه رحمت است. پس چقدر بدبخت است او انسانی که این ماه می آید و می رود هنوز بیدار نشده. چقدر بدبخت است او خواهر و مادری که ماه مبارک رمضان می آید هنوز بیدار نشده. 11 ماه غفلت، 11 ماه پرخوری، 11 ماه استفاده کردن از نعمتهای خدا و هنوز هم عده‌ای هستند که وقت ماه مبارک رمضان می آید کارشان، تلاششان، زحمتشان این است که چند سیر برنج بخرم، کدام میوه ها را بخورم، چطور یک آمادگی داشته باشم. آمادگی رمضان این نیست عزیز من. رمضان ماه خوردن نیست. رمضان ماهی است که باید تو گرسنه بشوی. آنقدر در سحری میخوری، بعضی از عزیزان آنقدر در سحری میخورن که تا آخر بگاه تا گلونشان خوردن، اگر سجده کنن از گلونشان پس میبرای خوردگی هایشان. آنقدر از نعمتهای خدا در ماه مبارک رمضان بعضی ها استفاده میکنن که در 11 ماه اما قدر نخوردن. سر سفره ما در سحری و وقت افطاری به رنگارنگ میوه، رنگارنگ غذا، بعدش منت گذاری هم به الله میکنیم که خدای یک ماه تو رو روزه گرفته. عزیز من به ایمان بگو همین ماه پرخوری هست یا ماه گرسنگی؟ رسول الله صلی الله علیه و سلم فرمود و هو شهر الصبر. ای امت من، ماه مبارک رمضان ماه صبر است. صبر در برابر گرسنگی، صبر در برابر تشنگی، صبر در برابر تکلیف گرمی، صبر در برابر اینکه تو کار میکنی، زحمت میکشی برای فرزندای خودت،
صبر این که برادر مسلمانت تو را دشنام میدهد ولی تو سکوت میکنی. صبر این که همسر تو را آزار و اذیت در ماه مبارک رمضان میدهد ولی تو به خاطر الله چیزی برش نمیگی. صبر 20 رکعت تراویح ختم قرآن 1 ساعت و 2 ساعت باید استاده بشوی، تکلیف میبینی. صبر این که در وقت سحری به سختی از خواب بیدار میشوی. وقت سحری طبیعت من بنام نمیکشد چون خیلی ما غرق خوابیم، ولی باز هم به تکلیف بیدار میشویم چون سنت رسول الله صلی الله علیه و سلم است. رسول الله فرمود ماه مبارک رمضان ماه صبر است و الصبر ثوابه الجنه. و صبر ثوابش جنت است. صبر ثوابش چی است؟ جنت. الله چی میفرماید؟ ان الله مع الصابرین. وقتی ما ماه صبر شد خدا در کنار صابران است، الله با همراه صابران است. اگر در قرآن شما مطالعه بکنید جا جا الله جل مجدود به انبیا میگه شما صبر بکنید. صبر در برابر معصیت. ماه مبارک رمضان خوب دلت میخواهد که موسیقی بشنوی ولی به خاطر کی نمیشنوی؟ الله. در جای از او قرآن میشنوی. خوب دلت میخواهد که سریال یوزارسیف و فلان نگاه کنی ولی به خاطر کی نگاه نمی کنی؟ الله. بازی نخوریم که سریال قیام پخش میشه، سریال مچم یوزارسیف پخش میشه، هم از اونها عسل‌هایی هستن که مشت زهر در داخلش انداخته شده است. بازی نده باز ما شیطان. این ماه فقط گریه است، ماه ذکر، ماهی که لباس تقوا در بدن داشته باشی، ماهی که زبانت باید قفل زده شود، ماهی که نباید با زبانت مسلمان اذیت شود، ماهی که نباید با زبانت همسرت اذیت شود، ماهی که نباید با زبانت مملوکت، خادمت، خدمتگزارت، مزدورت با زبان تو اذیت شود. رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمود این ماه صبر است و صبر ثوابه الجنه و ماه مواسات است. مواسات چه معنا؟ و شهر المواسات. رسول الله صلی الله علیه وسلم میفرماید ماه مبارک رمضان ماه مواسات است. مواسات چه معنا؟ ماه همدردی، ماه غمخواری. چقدر اف است، چقدر جای حسرت است، چقدر جای علم است، چقدر جای حسرت است که مسلمان در ماه مبارک رمضان خودش افطاری داشته باشد، یتیمی که در کنارش است شکم گرسنه بخوابد. چقدر افسوس است که مسلمان افطاری داشته باشد همسایه‌اش افطاری نداشته باشد. چقدر حسرت است که مسلمان سحری خوب بخورد در حالی که همسایه‌اش غیر از نان خوش چیز دیگر نداشته باشد. خب پس این مسلمانی که باز لاف بزنه که من ماه مبارک رمضان روزه گرفتم، من ماه مبارک رمضان تقوا کردم، من ماه مبارک رمضان تهجد خواندم، من ماه مبارک رمضان تراویح و ختم را گرفتم. نه عزیز دل، ماه مبارک رمضان ماه مواسات هم هست، ماه همدلی، ماه غمخواری، ماه این که دیگران را دردش را حس بکنی. حضرت یوسف علی نبینا علیه السلام یک روز روزه میگرفت، یک روز افطار میکرد. از پیشش پرسان کردن که چرا این کار را میکنی؟ گفت به خاطر که درد فقیر، احساس شکم فقیر را پیدا بکنم. ماه مبارک رمضان این را به ما میفهماند که ای مسلمانی که 11 ماه خوردی و نوشیدی و از این و آن استفاده کردی، تو خبر داشتی که در 11 ماه همسایه تو چی میخورد؟ تو خبر داشتی که فقیر چی میخورد، یتیم چی میخورد، بیوه چی میخورد، مسکین چی میخورد؟ از این تو اطلاع داشتی؟ گرسنگی بکش تا دردی دیگران پیدا شود. بنی آدم اعضای یکدیگرند که در آفرینش یک جوهرند. چو عضو به درد آورد روزگار، دیگر عضوها را نماند قرار. تو که از غم دیگران بیغمی، نشاید که نامت نهن آدمی. عزیز من، ماه مبارک، ماه رحمت که رسول الله صلی الله علیه و سلم فرمود این ماه اوله رحمت. اولی ما چی هست؟ رحمت است.
این ماه رحمت قرار است آمده شده، بسیار نزدیک، چند ساعت مانده که به خیر این ماه برسد. تلاش بکنیم که ما خوب هستیم، چی شویم؟ ما خوبتر شویم. خوش هستیم، چی باید شویم؟ خوشتر شویم که ماه رحمت آمده است. ما خود نماز میکنیم الحمدلله، شما به جمعه هم آمدین، راه دورم طی کردین آمدین، 5 وقت نمازم شاید به جماعت بخوانیم. ولی عزیزان من خواهش همیشه میکنم که الله جل مجده فقط روز جمعه از مسلمان نماز جمعه نخواسته است. 5 وقت نماز به جماعت. بسیار غافلان هستند که در ماه مبارک رمضان وقت سحری میخورند، بعد از سحری باز میخوابند، ساعت 8 بیدار میشوند. من از شما پرسان میکنم آیا این انسان خواب برده است یا بنده اصیل خدا؟ خواب برده است. در ماه مبارک رمضان نماز صبح را به جماعت نمیخواند، نماز صبح از پیشش قضا هست. ای مسلمان، ای جوان عزیز، ای خواهر و مادر گرامی، چی وقت نماز خدا را میخوانی؟ تو که در ماه مبارک رمضان نماز نمیخوانی، کی نماز میخوانی؟ پایی که تو را جانب مسجد نکشاند، پایی که تو را جانب مسجد نکشاند، آن پا تو را نیز به جنت نرساند. این پا اگر رنج ره دوست نبیند، این پا اگر رنج ره دوست نبیند، بر روی صراط تو را به سلامت ندواند. عزیز دل، این پایی که تو را من تو را به طرف مسجد نبیاورد، این پایی که وقت سحری از خواب خود را ترک کرده به سمت مسجد نروی، به خدایی که محمد را به رسالت فرستاد، همین پا من و تو را به سوی جنت هم نمیبرد. اگر پایی که من و تو را به سمت خدا نبرد، به سمت مسجد نکشاند، پایی که من و تو را به طرف الله نبرد، این را بدانی که به طرف جنت هم نمیبرد. بسیاری کسا بودن رمضانی که گذشت به معصیت سپری کردن، رمضانی که گذشت غفلت کردن، رمضانی که گذشت روزه خوردن، رمضانی که گذشت فحاشی کردن، با تلویزیون و سریال سر کار داشتن. گفتن رمضان دیگر که آمد باز من عبادت میکنم، رمضان دیگر که آمد باز انشالله توبه میکنم، حال خود جوان هستم. بسیارشان امروز نیست. نمیگه صحبت غنیمت است عزیزان در این چمن، فردا چو برگ گل همه در خواب میرویم. تا سال دیگه کی زنده؟ کی مرده؟ کی میدانه که تا سال دیگه من زنده هستم؟ هست کسی در میان ما بگوید تا سال دیگر زنده هستم؟ پس وقتی که الله هنوز زندگی را از من و تو نگرفته، یک بار بگو الحمدلله. بسیاری بودن تصادف کردن، موترشان رفتن، بسیاری ها سرطان کشت، بسیاری ها را کرونا کشت، بسیاری ها را طیارهشان سقوط کرد و مردن. ولی من و تو را هنوز الله وقت داده است. بیا عزیز دل که از این ماه مبارک استقبال درست بکنیم، از شبهایش استقبال بکنیم، از هر ساعتش استقبال بکنیم. رسول الله صلی الله علیه و سلم می‌فرماید کسی که در ماه مبارک رمضان نماز نفل میخواند، الله معادل فرض برش ثواب میده. بگو الله اکبر. اگر کسی یک فرض از پیشش ترک میشه، فرق نفل و فرض برات بگویم، خوب دقت کن. اگر کسی یک روز ماه مبارک رمضان را میخورد، یک روز ماه مبارک رمضان روزه نمیگیرد، اگر تا قیام قیامت روزه بگیرد، ثواب همین یک روز را الله برش نمیدهد. اگر یک نماز فرض از مسلمان ترک بشود به جماعت بدون عذر شرعی، اگر تا قیامت نماز بخواند و نفل بخواند، ثواب همین یک وقت نماز الله برش نمیدهد. این فرق فرض و نفل است.
ولی رسول الله صلی الله علیه و سلم میفرماید کسی که در ماه مبارک رمضان نفل میخونه الله معادل فرض برش ثواب میدهد و کسی که یک فرض در ماه مبارک رمضان انجام میدهد معادل 70 فرض الله برش ثواب میدهد. الله اکبر. رسول الله صلی الله علیه و سلم فرمود به خدا قسم به هر سمت ایمان نگاه کنی برکت است، به کجا ایمان نگاه کنی برکت نباشد. رسول صلی الله علیه و سلم فرمود من فطر فیه صائما، کسی که در ماه مبارک رمضان یک روزه‌دار افطاری میده، یک روزه‌دار افطاری میده، کان له مغفرة لذنوبه، کل گناهانش الله میبخشد، کل گناهانش الله میبخشد. صحابه وقتی سخن را از پیامبر شنیدند چرا اونها 100 تا نمره از خدا گرفتن؟ حریص بودن. چرا اونها 100 تا نمره از الله گرفتن؟ چرا الله گفت رضی الله عنهم و رضوا عنه؟ به خاطری که دنبال رضای الله میگشتن، در جستجوی رضای الله بودن، در کجا پیدا بکنن. صحابه عرض میکنند یا رسول الله چرا با آواز بلند نمیگین؟ علیه و سلم. نام از این خیلی شیرین است نه؟ بیدار بکنه باید من تو را. اینیمی محبوب ای تو پیشنهادا به من تو دادشته. رسول الله صلی الله علیه و سلم گفت کسی که یک روزدار را افطاری بدهد خداوند کفاره کل گناهانش میکنه و گناهش میبخشه و او را از آتش جهنم نجات میده. الله اکبر. صحابه گفتن یا رسول الله ما که نمیتونیم، بعض ما فقیر است نمیتونیم شکم یک مسلمان در ماه مبارک رمضان سیر بکنیم. رسول الله صلی الله علیه و سلم فرمود اگر یک جرعه میگین شما، یک شرب میگین، چی میگین؟ یک جرعه آب، قرب میگین، چی میگین؟ یک جرعه آب یا یک جرعه شیر یا یک دانه خرما اگر به برادر مسلمانش در ماه مبارک رمضان بدهد الله باز هم همون ثواب را برایش میدهد، همون ثواب را برایش میدهد. پس کدام ما نیستیم که 2 تا خرما در جیب ما نباشه؟ یک مسلمان 2 تا خرما به دست داد، اینو تو که قبض کردی مالک شدی، اونم 1 تا خرمایی که مسلمان برات داده امو را به برادر مسلمانت بده در ماه مبارک رمضان الله کل گناهیت را میبخشه. عزیزم چی نوع گناهی نیست که ما نکرده؟ نه، کل گناه ها را کرده. من یک داستان یک جا دیدم بسیار جالب شیرین بود. همیشه ما شکایت از خدا میکنیم، همیشه گلایه از خدا میکنیم، همیشه میگیم خدایا ما رو دوست نداری، خدایا مشکل ما حل نشد، خدایا بیمار ما شفا پیدا نکرد، خدایا فقر ما دور نشد، پروردگارا فلانی دختر را میخواستم به من ندادی، شکایت های زیاد. این داستان بسیار جالب بود. من یک جا دیدم حکایات حکیم الامت طحاوی رحمه الله را آورده بود. میگه یک آرایشگر بود. آرایشگر کسی که مو را اصلاح میکنه، مو را اصلاح میکنه. کسی رفت به نزدش برش گفت که موی مرا اصلاح بکن. آرایشگر شروع کرد به اصلاح کردن موی از این. هر 2 تا در بین خود مشاجره کردن، مناظره کردن سر وجود خدا. آرایشگر موی اصلاح میکرد و این کسی که موی اصلاح میکرد موی خود را با همین آرایشگر و اصلاحگر موی مشاجره و منازعه کرد سر وجود خدا. آرایشگر میگفت که من اصلا قبول ندارم، خدا وجود ندارد، خدا وجود ندارد. و این برادری که مشت اسلام میکرد گفت چرا برادر، چرا تو از وجود خدا انکار میکنی؟ خدا وجود دارد. گفت اگر خدا وجود دارد چرا قدر فقیر از بنده هایش شکمش سیر نمیکنه؟ چقدر مسلمان ها گریه میکنن به دادشان نمیرسه؟ چقدر مریضا در شفاخانه ها خواب است، چرا اونها را شفا نمیدهد؟ این قدر یتیم ها، قتل و قتال، جنگ و جدال چرا جلوش الله نمیگیرد؟ اگر الله وجود دارد پس خوابش برده، نعوذ بالله. کجا هست؟ بعد این اصلاحگر، این کسی که موی خود را اصلاح میکرد دلیل نداشت، سکوت کرد. گفت بگذار، سکوت میکنیم، مثلا جنجال سرمی نمیشه. بعد از اینکه مویش تمام شد، وقتی که میخواست از او جایی که اصلاح میکنه مویش، تو را مردم میگن سلمانی، وقتی میخواست از او سلمانی بیرون شود،
دید که یک انسانی که لباس مندرس کنه، موی ژولیده، بدبو گندیده، لباس چرکین در بدنش است، تمام سر صورتش ریش و بروت و مویش گرفته. این مردک دل خورد، آمد داخل همین آرایشگاه، برش گفت برادر، من هم به این باور هستم که هیچ سلمان، هیچ آرایشگر در دنیا وجود ندارد. این آرایشگر گفت تو چطور این کار میکنی از وجود من؟ پیشتر من مویت اصلاح نکردم، پیشتر من سر صورت تو اصلاح نکردم، تو میگی آرایشگر وجود ندارد. گفت اگر آرایشگر در دنیا وجود میداشت، چرا او انسانی که در بیرون ژولیده مو است، چرکین است، سر صورتش را مو گرفته، چرا موی از رو اصلاح نکرد؟ آرایشگر گفت که تو دیوانه هستی. او کی آمد که من مویش اصلاح نکردم؟ او کی آمد که من سر صورتش اصلاح نکردم؟ او کی به در من در زد که من سر صورت از رو تمیز نکردم؟ یک باری مردکی جوان بیدار است دیگه، یک بار گفت که ما کی رفتیم به سمت خدا که خدا فقر ما رو دور نکرد؟ ما کی رفتیم به سمت خدا که خدا خواسته های ما را اجابت نکرد؟ ما کی رفتیم به سمت الله که ما را پاک نکرده باشد؟ ما کی رفتیم به سمت الله که مریض ما را شفا نداده باشد؟ ما کی رفتیم به سمت الله که به ما فرزند صالح نداده باشد؟ خب ما بی‌وفا هستیم. ان الله یبسط یده باللیل لیتوب مسیء النهار. حدیث امام مسلم است. الله هر شب دست بلا کیف خود را باز می کند، صدا می زند ای بنده ای که در روز گناه کرده بیا، ای جوانی که در روز گناه کرده بیا، ای دختری که در روز گناه کرده بیا، ای زنی که در روز گناه کرده بیا، ای شرابی که در روز شراب خورده بیا. کی به سمت خدا رفتیم؟ و یبسط یده بالنهار لیطوب مسیء اللیل. در روز دست خود را دراز میکنه، ای بنده ای که در شب تاریک گناه کردی بیا، بیا که در رحمت من باز است. باور بکنیم ما خیلی بی‌وفا هستیم. ماه مبارک رمضان آمده میآید، ولی بسیار ما خوشحال نیستیم، ابروهای ما گرفته است. الله ما را بسیار دوست داره. باور بکنیم گاهی وقت ما را با بهانه ها از طریقه های مختلف میخواد دست من تو را بگیرد، ولی من تو نمیروی. عزیز من، یک جوان داستان خودش قصه میکنه، قصص الهدایه. عمرو خالد کتاب نوشته کرده به نام قصص الهدایه. یک جوان داستان خود را قصه میکند، هنوز شاید زنده باشد، 37 سال سن دارد. میگوید ما در مدینه الرسول صلی الله علیه و سلم، در شهر نبی، در شهر آخرین نماینده الله، در شهر رحمت للعالمین، در شهر شفیع المذنبین، بگو صلی الله علیه و سلم، در اونجا زندگی میکردم. خدا کل انواع نعمت را به ما داده بود. امروز بسیار ما الحمدلله کل نعمت ها را داریم. صحت داریم، صورت داریم، پول داریم، عزت داریم، ولی سخت بی‌وفا هستیم. فقط چیزی را که ما در زندگی خود نداریم محبت الله هست. میگه کل نعمت ها را الله به ما داده بود. بالاترین نعمت الله امی بود که در شهر نبی زندگی میکردن، در شهر رسول الله صلی الله علیه و سلم. ولی امی 37 سال عمر خدا به گناه تیر کرده بود. 37 سال عمر خودم به گناه تیر کرد. نه نماز میخواندم، اذان مسجد الرسول میشنیدم، ولی پاهای میارای قدم زدن نداشت که به سمت مسجد برم. امی 37 سال یا 36 سالی که من داشتم به گناه و معصیت سپری شد. هر گناهی که بود در شهر رسول الله صلی الله علیه و سلم انجام میدادم.
میگه الله به من یک تفلک داده بود، 7 ساله بود، هم گم بود هم کش، هم گم بود هم کش. میگه این تفلک من، ولی مادر خوب داشت، مادرش حافظ قرآن بود، مادرش حافظ قرآن بود. من به این طفل خود هیچ چیز نیاموخته بودم، ولی مادرش زحمت میکرد، تلاش میکرد، چون گم بود و کر بود، تلاش میکرد که الله را به این بشناساند. میگه یک شام بود، عزیز من خود را آماده کن، خود را آماده کن که خدا دنبال دل من و تو هم بیاید. بسیاری ها را آمد دل چتلشان را پاک کرد، بسیاری ها را آمد دل آلوده ایشان را شستشو داد. یک بار از خدا بخوا خدایا چی می شود که به سمت دل ما هم بیایی. هر در که زنم صاحب آن خانه تویی تو، هر جا که روم پرتو کاشانه تویی تو، در میکده و دیر که جانانه تویی تو، مقصود من که از کعبه و بتخانه تویی. آماده بکن خود. آماده چی میکنه انسان؟ تواضع، شکستگی، عاجزی، انکساری، بندگی، سر پایین آوردن، سجده کردن، زاری کردن، گریه کردن و خود را به پروردگار پیش کردن که خدایا این بنده شرکینت را پاک کن. میگی طفلک 7 ساله من یک شام از شامها، میگه کنار من نشسته بود، اشاره میکرد با دست خود که پدر چرا نماز نمیخوانی؟ چرا نماز نمیخوانی؟ میگه از جای خود بلند شد طفلک، جای نماز را انداخت، با سر خود اشاره میکرد بیا پدر نماز بخوان، بیا پدر نماز بخوان. پدرش میگه من یک میخواستم در آغوش خود بگیرم ولی از پیش من فرار کرد. عزیز من گاهی وقت به جای میرسید که زن ما حوصله ما را نداره، بچه ما حوصله ما را نداره، پدر ما حوصله ما را نداره، مادر ما حوصله ما را نداره. وقتی حرف میزنیم وسط حرف من و تو میپرد، وقتی حرف میزنیم حرف من و تو را قطع میکند. ولی تو دست خود را بلند کن، از سر شب الله الله، یک بار در وسط حرف تو خدا نمیاید حرف تو را قطع کند، میشنود چقدر میگی بگو. ولی پدر گاهی وقت حوصله ندارد بشنود زیاد، میگه بخ بلند شو. زنت حوصله را نداره، ولی کدام وقت شده که خدا گفته باشو بس کن، بس کن، زیاد حرف زدی، زیاد گپ زدی، زیاد توبه کردی شکستاندی، زیاد گناه کردی، زیاد روسی هستی. از سر شب تو برو به درش صدا بزن، چیک بزن، نامش را بگیر، او میشنوه که چی میگی. کم حوصله نمیشه، تماس دقت نمیکنه، لحظه به لحظه ببین شیرینی پیدا میشه، لحظه به لحظه چشمای پر از اشک میشه، لحظه به لحظه بزرگ میشی. عزیز دل، سروران من گناهگار هستم، شما هم گناهگار هستید. بیاییم که یک عذر کنیم. ای الله، ای رحمان، ای رحیم، پیش از اینکه رمضان بیاید ما را پاک کن. میگه طفلک 7 ساله گنگ و کرم از جای خود بلند شد. من سعی دارم آفتابه را گرفت، امو وضویی که از مادرش یاد گرفته بود امو وضو را کرد، آمد نزدیک من، باز با سر خود اشاره میکرد پدر جان نماز بخوان. پدر نماز گنگ است. میگه دید که من از جای خود شور نمیخورم، تکان نمیخورم، از جای خود بلند شد، رفت قرآن را گرفت و آورد. میگه من نزدیک من 6 قرآن باز کرد. به قدرت پروردگار وقت خدا بخواهد دل را به دست بیاورد،
میگه وقتی قرآن را باز کرد بدونی که ورق بزنه، آیه 46 سوره طه برآمد. آیه 46 سوره طه بدونی که ورق بزند. در این آیه الله چی میگه؟ بسم الله الرحمن الرحیم یا ابت انی اخاف ان یمسک عذاب من الرحمن فتكون للشیطان ولیا. در این آیه الله میگه، این سخن حضرت ابراهیم خلیل را نقل میکنه. حضرت ابراهیم خلیل به پدرش چه میگه؟ پدر جان، یا ابتی، ای پدر جان، من میترسم که عذاب خدا از آسمان بیاید و تو را رسوا بکند و تو را قرین و یاور شیطان در جهنم بگرداند. یا ابتی انی اخاف ان یمسک عذاب من الرحمن فتکون للشیطان ولیا. وقتی این آیه را من دیدم، خوب دقت کنین، اینجا گوش کنین، این طرف اون طرف نگاه نکنین. وقتی این آیه را من دیدم، میگه به قدرت پروردگار یک ترس در دلم پیدا شد. دیدم که دست پایم میلرزه، دیدم که عرب است دیگه، خود ترجمه قرآن را میدانه، دست پایم میلرزه. سوسی کرد دست پایم، وحشت آمد به سرم. میگه از جای خود بلند شدم، میخواستم که رفته طهارت بگیرم. پسرکم هم آمد امرای من، اما استاد است. میگه وقتی من طهارت میگیرم به پسرکم سعی میکنم که گریه کردشتم. الله اکبر. طفلک من گریه میکنه، 7 سال سن داره. الله فرزندان صالح به من و تو نصیب بگردانه. 7 سال سن داره، طفلک گریه میکنه. میگه وقتی وضو تمام شد آمدم خواستم که سر جای نماز استاد شم. طفلک آمد دستم گرفت، کش کرد، اشاره کرد بیا. میگه من رفتم از پشتش، وحشت گرفتم. رهنمای من شد این طفل. رحمت است الله، رهنما از خانه خودش. گفت من دست نگرفت، دروازه کوچه را باز کرد، مرا برد. من میرفتم از پشتش. یه وقت دیدم که آذان مسجد النبی بلند است. الله اکبر، الله اکبر. آذان مسجد النبی بلند است. میگه رفتم، درا که قدم میگذاشتم دلم جوش میکرد. تا که داخل مسجد شدم، امام حرم رسول صلی الله علیه و سلم در نماز میخوان یا ایها الذین آمنوا لا تتبعوا خطوات الشیطان. ای بندگان مؤمن من، ای بندگانی که مرا باور دارین، ای مؤمنان، ای کسانی که ایمان آوردین، به دنبال شیطان نروید، به دنبال شیطان نروید، بیاییم به سمت الله. میگه وقت قاری این آیه را تلاوت میکرد اصلا نمیتوانستم خود را کنترل کنم، گریه میکردم. طفلکم در پالین استاد بود. میگه دستمال از جیب من کشید، سر نماز چشمای مرا پاک میکرد. من گریه میکردم تا که نماز به پایان رسید. بعد از این که نماز به پایان رسید ولی ما آرام نشدم، همه میرفتن من گریه میکردم. میگه طفلک بیخی ترسید، وحشت کرد، پدر چرا قضیات گریه میکنه. میگه چشمای مرا پاک میکرد. بعد دست طفل را گرفتم، نزدیکای عشا بود، رفتم به خانه. همسر خود صدا زدم، گفتم تو را به خدا قسم میدهم که آیا این آیه قرآن را تو نشان داده بودی؟ گفت به رب کعبه قسم است که من نشان ندادم، الله نشان داد. الله میخواست تو را ببخشد، الله میخواست تو را پاک کند. میگه من برگشتم، توبه کردم. از عزیز دلم، برادر عزیز و گرامی من، خواهر گرامی من، ماه مبارک رمضان می آید، ماه رحمت. اوله رحمت و اوسطه مغفره
وسط این ماه 10 روز وسط مغفرت است و آخره عتق من النار و اخیری 10 روز اخیری این ماه از آتش جهنم تو را الله نجات میدهد. اول کلمه ای که در رمضان برای ترجمه کردم را بود، معنایش چی بود؟ رحمت، میمیش مغفرت، ذاتش ضمانت. رسول الله صلی الله علیه و سلم فرمود الصوم جنه، رمضان سپر است در برابر آتش جهنم. چقدر غافل است اون کسی که این سپر را پاره کرده، چقدر خواب برده است او انسانی که سپر را نگرفته و آتش هم به سمتش در حرکت است. الفش به معنای چی هست؟ امن. چی میکنه؟ امن از این ماه، امن از شیطان. رسول صلی الله علیه و سلم فرمود اذا دخل شهر رمضان، وقت ماه مبارک رمضان داخل می شود، فتحت ابواب السماء و فی روایت فتحت ابواب الجنه، دروازه های جنت را الله باز می کند. دروازه های جنت باز می شود و دیگر چه می کند؟ و اغلقت ابواب جهنم، دروازه های جهنم را الله می بندد و سلسله شیاطین را هم به زنجیر می کشد. چقدر دوست داره من تو را. رمضان آمد، رحمت آمد، برکت آمد، مغفرت آمد، باز الله میفهمد، میداند که بنده های من ضعیف است، شیطان هم میبندد که تو در این ماه خوب پرستش بکنی الله را. در این ماه من خواهشی که از تو دارم این است با کینه داخل این ماه نشو. عزیز من، اما شیشه دلت را پاک بگردان. اگر کینه کسی به دلت هست پاکش بگردان. هر گناه میکنی اگر توبه کنی الله میبخشد. هر گناه میکنی شاید الله به تو توفیق نصیب بگرداند، ولی این 3 تا گناه را هرگز نکن که این 3 تا گناه نابود میکند انسان را. اول گناه ناامید نباش. ناامیدی کفر است. جز کافر کسی دیگه از رحمت پروردگار ناامید نمیشود. به من نگو من چی گناه کردم، حتی به الله نگو من چی گناه کردم، خدایا این فقط بگو خدایا من را پاک بگردان. یک جوان من قبلا براتون گفتم که میگفت تماس کشیده بود که من گناه میکردم، خیلی گناه های بزرگ کردیم، روز قیامت خدا خودداری من نمیکشه. و برش گفتم نه، هرگز اگر توبه کردی هرگز یک بارم پرسان نمیکنه چرا. یک روز حضرت عمر رضی الله تعالی عنه خبر به رسول صلی الله علیه و سلم رسید که حضرت عمر گریه میکند، یا گریه میکند. رسول صلی الله علیه و سلم تشریف بردن، دیدن که عمر بسیار گریه کرده، خیلی گریه کرده. این روایت یک وقتی براتون گفته بود. بعد رسول صلی الله علیه و سلم از عمر پرسان کرد عمر جان چرا گریه میکنی؟ گفت یا رسول الله صلی الله علیه و سلم، امی روز یادم آمد که اگر روز قیامت خدا پرسان بکند ای عمر تو خو عقل داشتی، ای عمر تو خو انسان بودی، ای عمر من که به تو زندگی داده بودم، تو چگونه در برابر بت سجده کردی؟ ای عمر تو چگونه فلان گناه را انجام دادی؟ ای عمر تو چگونه فلانی عمل را که خلاف رضای الله بود انجام دادی؟ گفت یا رسول الله من جواب به الله چی بگویم؟ کل ما می تو حالت داریم. اگر روز قیامت الله پرسان کنه از تک تک فرد جوانا که چرا کردی؟ ای ریش سفید چرا به ریش سفید گناه کردی؟ ای سر سفید چرا به سر سفید گناه کردی؟ ای جوانی که اسم تو ابوبکر و محمد و عمر و احمد و اینها بود چرا نافرمانی مرا کردی؟ چی جواب داریم ما؟ این سوال به ما مطرح است. گفت یا رسول الله به خاطر همین من گریه میکنم که روز قیامت شرمنده میشم به پیشگاه خدا. حضرت رسول صلی الله علیه و سلم مبارک چشمانش پر از اشک شد، چیز نگفت. بعد از لحظات الهام شد به قلب رسول صلی الله علیه و سلم، پیامبر صلی الله علیه و سلم به عمر نگاه کرد، گفت عمر جان از گناهی که تو توبه کردی خدا روز قیامت حتی نمیگوید.
از گناهی که تو توبه کردی الله نمیپرسد چرا کردی. حتی من یک حدیث را دیدم، راوی حدیث ابوذر غفاری رضی الله تعالی عنه میفرماید وقتی یک بنده گناه بکند و توبه کند الله فراموشی به کرامن کاتبین 2 فرشته دست و چپ و راست می آورد که روز قیامت اینها هم از یادشان رفته است. بگو یک بار الله اکبر. حتی امو زمینی که تو در روز گناه کردی اگر از صدق دل توبه کنی امو زمین هم یادت میره، امو زمین یادت میره که در کجای گناه را انجام دادی. پس چیزی که الله جل مجدود بسیار ناپسند می‌دارد ناامیدی است. هرگز ناامید نشو، هرگز با قلب امید از رحمت از خانهش بیرون شو و به خانهش داخل شو و این تو باور داشته باش پروردگارا یقینا تو مرا میبخشی. این تو باور داشته باش. دوم چیزی که بسیار بد از کینه است، با کینه به سمت رمضان نرو. رسول الله صلی الله علیه و سلم فرمود تفتح ابواب السماء یوم الاثنین و یوم الخمیس، روز دوشنبه و پنجشنبه دروازه های آسمان باز می شود. عمل بنده ها از این دروازه ها به طرف آسمان بلند می شود. بعد رسول صلی الله علیه و سلم فرمود فیغفر لكل عبد لا یشرک بالله شیئا، حدیث 2565 مسلم است. رسول الله صلی الله علیه و سلم فرمود روز دوشنبه و پنجشنبه دروازه های رحمت باز می شود، اعمال بندگان به سمت خدا برده می شود. الله کل بنده هایی که شرک به الله نیاوردند همه را می بخشد الا رجلا کانت بینه و بین اخیه شحنا، یک کس را خدا نمی بخشد. در رمضان هم این انسان بخشیده نمی شود. چقدر بدبخت است این انسان. در رمضان هم این انسان بخشیده نمی شود. کی؟ کسی که با برادر مسلمانش قطع تعلق کرده، کسی که با برادر مسلمانش دشمنی دارد، کسی که با برادر مسلمانش کینه دارد، کسی که با کاکا و ماما و خاله و عمه و یزدی خود کینه دارد، کسی که با همسر خود کینه دارد، الله اینمی بنده را نمی بخشد. به فرشتگان چی میگن؟ انظروا هذین حتی یصطلحا، این دوتا را مهلت بتین، این دوتا را مهلت بتین تا زمانی که صلح نکنن، تا زمانی که محبت نکنن، این دوتا را نمی بخشند. پس با کینه به سمت رمضان نرو، با قلب کینه. انشالله تصمیم میگیریم که با هر کسی اگر مشکل داریم، کینه داریم، با هر کسی رنجش پیدا کردیم، انشالله از مسجد میبرایم. اگر گوشی داریم به گوشیش تماس میکشیم، معذرت خواهی میکنیم. میکنیم و میکاره؟ دستا بلند عزیزان من. پس الله میبیند، خانه الله هست. و دیگر عزیز من، حسد گناهی بسیار خطرناک است، ویرانت میکنه. ویران حسد خودت میفهمی چرا فلانی را خدا فلانی داد مرا چرا نداده، فلانی چرا خیلی خوب قرآن میخوانه من چرا نمیخوانم، فلانی خوب تعمیر بلند دارد چرا من تعمیر ندارم، خدای از فلانی بگیر دمه بده. یکی غبطه هست که فلانی خوب تقوا دارم من چرا تقوای خوب نداشته باشم. این خب کار خوب است، تلاش بکن تقوای خوب داشته باشی. و خواهشه که من اخیر دارم که باز دعا میکنیم عزیزان من، اخیر خواهشه که من دارم، در این مجلس ما قرآن خوان زیاد داریم نه؟ چقدر ما قرآن را از روی یاد داریم، دستا رو بلند کنیم. ماشاءالله ماشاءالله الحمدلله، کل ما قرآن از روی یاد داریم، یک چند ما که یاد نداشته باشه. پس عزیز دل، ماه مبارک رمضان ماه قرآن است. چی است؟ قرآن است. بسم الله الرحمن الرحیم شهر رمضان الذي انزل فيه القرآن. این ماهی است که قرآن در این ماه نازل شده. پس این ماهی چی است؟ ماه قرآن است. پس جوان عزیز، برادر گرامی، خواهر گرامی، مادر گرامی، اگر قرآن بلد هستی شروع کن به خواندن قرآن در ماه مبارک رمضان. سحری در جای خوابیدن قرآن بخوان. الله جل مجدود وقت توصیف مؤمنان را در قرآن میکنه، میگه و بالاسحارهم یستغفرون. مؤمنان صفتشان امی است که در وقت سحر توبه میکنن، در وقت سحر استغفار طلب میکنن،
حضرت سفیان ثوری رحمت الله علیه میفرماید وقت شب میشود، پاس از شب میگذرد، یک منادی از زیر عرش رحمان صدا میزند: ای محبوبان درگاه الله، ای عاشقان الله، بلند شوید که وقت خلوت است. منادی از زیر عرش خدا ندا می کند: ای عاشقان، ای محبوبان، ای محبان، بلند شوید که وقت خلوت گرفتن با خدا هست. یک جماعه بلند می شوند. شما خب می دانید اونایی که شب زنده دار هستند، بنازم به قدمایشان. عزیزایی که در این مجلس شب زنده دار هستند، در حق کل ما دعا کنید که خداوند کل ما را هدایت نصیب بگرداند. یک مقداری که از شب تیر می شود، باز منادی صدا می زند، باز منادی صدا می زند: ای بندگان خدا، بلند شوید که پروردگار در آسمان دنیا تشریف آورده است. هر شب در آسمان دنیا الله جل مجدوه تشریف می آورد. رحمت الله در آسمان دنیا تشریف می آورد. الله جل مجدوه می گوید کدام بنده هست که به سمت من بیاید، من رحمت را بر سر او بریزانم. وقت نماز صبح که می شود، باز منادی صدا می زند: ای غافلان، برخیزین که وقت عبادت الله هست. ولی بسیار گوشه ها هستند که کرن، بسیار گوشه ها هستند که کرن، ولی الله ما و شما را کر نگردانه. در ماه مبارک رمضان وقت تراویح شروع میشه، باز یکم عزیز و دوست و جوان است، در میدان فوتبال 1 ساعت توپ میبازی میکند، در کلب 1 ساعت ورزش میکند. جوانی هستند که 7 سیر گندم پشت میکند، تمام روزم کار میکند، خسته نمیشود برای اینکه شکم خود را سیر بکند. ولی وقت در تراویح میآید، امام یا قاری صاحب اونجا قرآن تلاوت میکند، ختم قرآن است، با پشت صفا اوجا نشسته است تا ای که میرود امام یا قاری صاحب برکو باز دویده میآید. افسوس به حال تو ای جان، افسوس به حال تو ای برادر بزرگوار که تو چقدر از استاد شدن به پیشگاه خدا دل سردی، چقدر از ملاقات پروردگار خود فرار میکنی، در حالی که میدانی استاد شدن سر نماز یعنی استاد شدن در برابر پروردگار عالم، ملاقات با پروردگار عالم. پس قطعا این کار را نکن. اگر 5 ساعت قرآن بخواند، باید 5 ساعت چشمانت پر از اشک باشد که خدایا شکر که جان مرا نگرفتی، خدایا شکر که باز آواز قرآنت را در بهترین مایه تو میشنوم، خدایا شکر که این توفیق را به من دادی. ولی هستن عزیزانی که باز وقتی که شروع شد به ختم میرن آب میخورن میاین، میرن آب میخورن میاین. نه عزیز دل، و تو نکو. ماه مبارک از استفاده بکن، لحظه به لحظه استفاده بکن. چند آیه از قرآن که تو از نماز بیرون هستی، قاری صاحب داخل نماز خوان، به تو چه سود میرساند؟ اون باید در داخل نماز شنیده شود. 30 پاره قرآن در داخل نماز تو باید بشنوی، تکبیر او راست پیشت نرود، باید اونجا استاد شوی و قاری بخواند و تو گریه بکنی، بخواند و تو گریه بکنی. کی گفته که گریه کردن سر نماز زشت است؟ کدام انسان غافل و بیخبر این سخن را میزند؟ رسول الله صلی الله علیه و سلم همیشه نمازشان با گریه بود، همیشه نمازشان با گریه بود. سیدنا عمر آنقدر سر نماز گریه میکردن، قبلا هم براتون گفتم که حتی از صف اخیر، عبدالله ابن شداد میگه از اخیر صفها صدای فریاد عمر را میشنیدم. شبها امام ابو حنیفه رحمت الله علیه در 2 رکعت نماز تا صبح گریه میکردن. اصحاب رسول صلی الله علیه و سلم گریه میکردن. در هر کتابهای حدیث یک باب به نام باب البکا است، باب گریه، باب البکا، باب گریه. پس بهترین گریه‌ای که تو میکنی کجاست؟ سر نماز. قد افلح المؤمنون الذين هم في صلاتهم خاشعون. به ایمان جواب بگو. سر نماز وقت گریه میگیره یاد دکان برات هست؟ وقت سر نماز به گریه میایی یاد رفیقت هست؟
کاملا داخل نماز هستی، در اون نمازی که گریه نیست، هر طرف ما چکر میزنیم، به هر سمت و سو هستی. پس هر صورتی که در نماز تو را به سمت الله میکشاند و قلب تو را به الله مایل میکند، پس بهترین حالت و بهترین نماز کنون نماز است. پس عزیزان من تلاش بکنیم که بعد از سحری نخوابیم. بعد از سحری وقت عبادت است، وقت تسبیح است، وقت تهجد است. 8 رکعت تهجد خود را فراموش نکنیم و تراویح خود را با ختم فراموش نکنید. نشود که 1 و 2 شب، 3 شب، 4 شب، 5 شب بعض مسلمان ها در نماز میآیند، بعد از 5 و 6 و 7 شب باز دیگه عادی میشه، باز پاک کنج خانه نشسته. 1 ماه 11 ماه از خدا وقت گرفتیم خوردیم، 1 ماه 11 ماه چکر زدیم، 11 ماه سیاحت کردیم، 11 ماه تفریح کردیم. همین 1 ماه را چی کنیم؟ عبادت الله را بکنیم، اون هم به خاطر این که الله از من و تو راضی شود. الله رب العزت و الجلال توفیق بهترین و بیشترین استفاده از این ماهی که سرشار از رحمت و برکت است نصیب ما شما بگرداند. دوستان عزیز، دیروز خدمت شما عزیزان گفته بودم که فلسفه و حکمت ماه مبارک رمضان چیست؟ تقوا و پرهیزگاری است. ما چرا روزه میگیریم؟ تا چی شویم؟ تا متقی شویم و پرهیزگار شویم که او را من مشرح بیان کردم. حالا متقی شدن از کجا شروع میشه؟ تقوا ترجمه داره که من دیروز براتون کردم. ترجمه تقوا همی است که ان تزین باطنک للحق، باطن خود را، قلب خود را، دل خود را قسم زیبا بگردانی به پروردگار عالم، همان قسمی که تو ظاهرت را به خلق خدا زیبا میگردانی. دیروز رو براتون گفتم. یعنی شناخت الله مهم است. ما وقت مسلمانیم میگیم ما ایمان داریم به الله واحد و لا شریک. اینی میری یک بشناسی که اما الله واحد و لا شریک چی صفات داره. آیا ما فعلا که وقت در جامعه نگاه میکنیم یک عده مردم هستند که غیر از خدا را هم خدا قرار دادن، نفهمیدن، غیر از خدا را هم پرستش میکنن، نمیفهمن، گرچه خود مسلمان میگیرن، میگن ما بود نمیپرستیم، ولی ناخودآگاه یک کس را میپرستن که امروز خدمت شما عزیزان عرض خواهد شد. این کتابی که دیروز براتون نشان دادم عقیدة الطحاویه است. 157 عقیده را امام ابو جعفر احمد ابن محمد الطحاوی در اینجا جمع کرده. این عقیده مذهب احناف است. بسیار مختصر ولی بسیار پرمحتوا. کوتاست ولی معنای زیاد میرسانه. کوتاست ولی خوب بزرگت میکنه. این بزرگوار زحمت کرده عقیده یک مسلمان را، یک مسلمانی که ناب عقیده داره، یک مسلمانی که او ادعا میکنه من مسلمان خوب هستم، من الحمدلله محمدی هستم، او را یک بیان میکنه که این محمدی گفتن که من محمدی هستم صلی الله علیه و سلم، یا من مسلمان هستم که الله میگه هو سماکم المسلمین، ابراهیم خلیل امت را مسلمان نامگذاری کرده. یعنی ما یک نام داریم، چی است؟ مسلمان. در مذهب در روش ما حنفی بودن میشه، شافعی بودن میشه، مالکی بودن میشه، حنبلی بودن میشه، تبلیغی بودن میشه، صوفی بودن میشه، ولی نام ما یکی است. او چی است؟ مسلمان هستیم. ما مسلمان کسی که تسلیم شود، تسلیم به برنامه‌های خدا، تسلیم به نظام خدا، تسلیم به حکم خدا، تسلیم به قوانین خدا. ولی پس ما بیاندیشیم که تسلیم نظام خدا هستیم یا نیستیم. یا ایها الذین آمنوا ادخلوا فی السلم کافه، ای مؤمنان در اسلام با تمام برنامه‌های خودتون داخل شوید، اسلام را با تمام معنایش قبول کنید. حضرت امام جعفر صادق رضی الله تعالی عنه میگه اگر کسی نماز بخونه، روزه بگیره، حج بکنه، زکات بده، یک امر را که رسول صلی الله علیه و سلم گفته نکن، چی بگویه؟ ای کاش که امیر پیامبر نمیگفت، یا همیشه قبول دارم اینیمیش قبول نیست، امی به من سخت است عمل کردن. اینیمی انسانی که نمازم میخوانه، روزم میگیره، حاجی صاحبم است، ملا صاحبم شده، تبلیغی صاحبم است، صوفی صاحبم است،
این می انسان مشرک بالله است. همین انسان شرک آورده به الله. تسلیم شدن به تمام قوانین الله، به تمام فرمایشات صحیح رسول صلی الله علیه و سلم. وقتی حدیث صحیح از پیامبر بر ما رسید از آدرس یک مجتهد که او را درست بر ما تفسیر و ترجمه کرد، بعد ما باید تسلیم شویم. پس اولین عقیده که بر ما بیان میکنه میفرماید ان الله تعالی واحد لا شریک له. ان الله تعالی واحد لا شریک له. الله تعالی واحد است، شریک نداره. الله تعالی چی است؟ واحد است، شریک نداره. رسول صلی الله علیه و سلم در مکه چی را دعوت میکرد؟ در مکه چی میگفت به اهل مکه؟ ان اعبدوا الله واجتنبوا الطاغوت. این اعلان کل انبیاست. هر نبی که آمد به قومش امیر گفت ان اعبدوا الله واجتنبوا الطاغوت. الله را عبادت بکنین، پرهیز بکنین، اجتناب بکنین از طاغوت. طاغوت هر چیزی که غیر از خدا پرستیده شود. این در حقیقت آرمان مشترک کل انبیا بود، رسالت مشترک کل انبیا بود. 1,24,000 نبی که بوش، اگرچه اختلاف در فروعات دارند، در مسائل و در احکام در بین انبیا اختلاف هست، ولی در اصول در بین انبیا اختلاف نیست. همشان یک اعلان میکردن ان الله تعالی واحد. الله تعالی چی است؟ واحد هست. خوش. اهل مکه مخالفتشان با رسول صلی الله علیه وسلم چی بود؟ اونا میگفتن که ما الله را قبول داریم. مشرکین هم نمیگه که الله وجود نداره. مشرکین هم میگه ما الله را قبول داریم، لیکن ما بت‌ها را پرستش میکنیم، اینا واسطه های ماست، در بین ما و بین الله واسطه است. ما الله را قبول داریم که الله آسمان وجود داره و این واسطه است. هؤلاء شفعاؤنا عند الله. ما چوری بت‌ها را پرستش میکنیم؟ اینا شفیع های ماست، واسطه های ماست به پیشگاه خدا. خیلی مشرکین هم الله را قبول داشته دیگه. یهود هم الله را قبول داره، نصارا هم الله را قبول داره. اونا کتابای آسمانی دارن، اونا که قبول دارن. هندو هم اگه پرسان بکنی اوپر والا میگه، اوپر والا میگه، گاٹ میگه، یهوه میگه. یعنی تمام ادیانی که شما میشناسین مگر اونایی که دهری شدن یا ملحد شدن که اونها میگن خدای وجود نداره، که از این قوم در دنیا خدا ناباوران خدا را قبول نداره. ولی اکثر ملت های قدیم الله را قبول داشتن. امروز مسلمان هم میگه من الله را قبول دارم که الله وجود داره. خب پس وقتی که الله وجود داره، پیامبر صلی الله علیه و سلم اعلان کرد که ای مشرکین مکه، خواسته الله از شما همیست که اجتناب از طاغوت بکنید، به غیر از خدا کسی دیگر پرستش نکنید. بت‌ها کیا بودن؟ همین بت چیست که پرستش میشد؟ اصلا بت خود اول انسان بودن. چی بودن؟ انسان بودن. وقتی حضرت ادریس از دنیا رفت 5 تا شاگرد از حضرت ادریس ماند. چند تا؟ ودن، سواع، بخوان قرشه، یغوث و یعوق و نسر. 5 تا شاگرد از حضرت ادریس ماند. اینا مصلحان بودن، دعوتگران بودن. مردمی 5 تا دعوتگر خود را خیلی زیاد دوست داشت. این یکی پای هم عمرشون به پایان رسید، اینا مردن. مردم خیلی غمگین شدن که دعوتگرای ما را از دست دادیم، مصلحان خود را از دست دادیم. ولی چرا غم شده؟ در عبادت ما سستی آمده. شیطان بدبخت چی کار کرد؟ آمد وارد میدان شد، گفت اشکال نداره، من یک دونه مجسمه از این بزرگای شما به شما میسازم، از این 5 تا مرد صالح، مرد دیندار و متقی، من یک مجسمه میسازم، یک عکس در داخل خانه تان بانین، یادم معبد میمانم میره. شما اینجا بیاین، این را پرستش نکنین، اینجا بیاین خدا را پرستش کنین، در اینا ببینین که در شما خشوع پیدا شود، به اینا ببینین که به شما شوق عبادت خدا پیدا شود، در داخل معبد میمانیم، این را پرستش نکنین. این بت‌ها را ساخت شیطان. شیطان خو خیلی زمانهای دراز را در نظر میگیره. امروز او در نظر میگیره 100 سال بعد، 200 سال بعد، 1000 سال بعد که نسل ما تو را خراب بکنه. یهود و نصارا هم تو یک برنامه دارن. یهود و نصارا برنامه طولانی مدت دارن.
دی 5 سال و 10 سال اینا نظرشان نیست که 5 سال و 10 سال دی 20 سال دیگه ما ملت افغان را به سمت کفر بکشونیم. اینا یعنی گفتم برنامه دراز مدت طولانی مدت میگه در قرن دوم اینا باید به ایمان شوند. خیر دی قرن یک قرن تیرم شد خیره، چقدر مصرف هم کردیم خیره، قرن دوم در نظر میگیرن، سوم در نظر میگیرن، چون اونا ابالیست هستن، شاگردای شیطان و فرزندان شیطان هستن. شیطان هم گفت که شما این مجسمه رو بگیرید در داخل معبد بانین که با شوق به شما عبادت بکنین الله را. خوب وقتی که اینا بردن این مجسمه رو در داخل معبد ماندن، گفت ما خیر عبادت نمیکنیم دیگه. این نسل که رفت از دنیا رفتن، موی سفید شدن، پیر شدن، مردن و رفتن. نسل جدید که آمد، نسل جدید شیطان در بین شایع کرد که پدرای شما اینا را پرستش میکرد، پدرای شما خدایانشان این اینا بود، اگر شما اینا را پرستش نکنید شما بدبخت میشید. شروع کردن نسل جدید به پرستش بت‌ها. شبیه از این در عصر حاضر براتون بگویم، این خود جهالت قدیم است. جهالت جدید، برنامه هایی که امروز شیطان برای انداخته تا مردم را به سمت بت پرستی بکشانه. تقدسگرایی در بین ملت پیدا شد. تقدسگرایی. چه رقم تقدسگرایی؟ امروز شما میبینید که در بعضی جاها مردم عکس رهبران خود را تقریبا پرستش میکنن. تقریبا پرستش میکنن. به خاطر یک عکس جنگ میشه، به خاطر یک عکس نفر کشته میشه، به خاطر عکس جبهه‌گیری میشه. میگه عکس فلانی رهبر ما را از فلانی جا پایین کرد، ما دیگه نمیمانیم. اما تو نیست، همین فعلا هست، جریان داره. در داخل خانه عکس رهبر وجود داره نداره؟ دمی افغانستان در خانه های هست که عکس رهبر هست یا نیست؟ خب عکس رهبر مانده شده در دیوار کلان، عکس رهبر زده شده. من به خودشان کار ندارم، من به خود رهبرا کار ندارم. من فقط میخوایم که مواردی که شیطان میخواد انسان به سمت گناه و معصیت و شرک بکشانه، رازهای شیطان را برایشان باید افشا بکنم، ترفندهای شیطان را، نیرنگهای شیطان را. پس این عکس‌ها در داخل خانه ها جا گرفت. دم و دیوارهای خانه است، مسلمان دونم خانه نماز میخوانه، در حالی که رسول صلی الله علیه و سلم میگه لا تدخل الملائکه بیتا فیه کلب ملاسوره. ملائکه رحمت داخل نمیشه در خانه‌ای که در او خانه عکس باشه و در او خانه کلب باشه، گل برای شما سگ باشه. پیشتر بر شما گفتم که اگر یک مسلمان عقیده‌شی باشه که من مسلمان هستم، نماز میخوانم، روزه میگیرم، زکات میتم، حجم میکنم، مسلمانم هستم، کعبه هم یکی، قبله هم اون قبله، قرآن کریم هم قبول دارم، هیچ مشکل نیست، ولی امی عکس رهبر از خانه ما دور نمیکنم. من عکس رهبر از خانه من دور نمیکنم. من رهبر خود از جان خود که از جان دوست دارم. اینا رو من سوال از شما میکنم. امام جعفر صادق چی گفت؟ گفت که اگر کسی نماز بخونه، روزه بگیره، زکات بدهد، حج بکنه، بعد برود یک عکس رهبر را در داخل خانه، یا عکس پیر را در داخل خانه، یا عکس امام مسجد را، یا عکس یک عالم شیخ الحدیث را در داخل خانه بانه، برش بگویی که حرام است، نمانه می عکس در داخل خانه، بگویی من کلش قبول دارم، امیر قبول ندارم. امام جعفر صادق چی گفت؟ کافر بالله، مشرک هم شده. امام جعفر صادق کی هست؟ نواسه رسول صلی الله علیه و سلم، او کسی که قرآن خوب میفهمید. بنان آغاز بت پرستی، آغاز شرک، آغازی که به پروردگار جبهه‌گیری بشر شروع کرد، آغازی که در کنار الله رب العزت و الجلال بت‌های دیگر را قطار دادن، از عکس شروع شده، از مجسمه شروع شده. ان الله تعالی واحد، الله تعالی واحد است، لا شریک له، الله شریک نداره. وقتی که الله شریک نداره، در وقت نماز نباید رو خانه که تو نماز میخونی به او خانه عکس بوده باشه. درست است تو عکس پرستش نمی کنی، شاید هم زمان فرا برسد که عکس پرستیده شود. فعلا در هندوستان نزدیک به 5 میلیون انسان ترامپ پرستش میکنن. یک مجسمه کلانش جور کردن، بعد از یک رفتن ترامپ در هندوستان 5 میلیون بنده پیدا کرده، عکس ترامپ گرفتن پرستش میکنه. در یکی از جنگل های آفریقا فعلا پادشاه ایتالیا را پرستش میکنن، یک عکس کلان در داخل جنگل جو کردن، مجسمه شه، اونم را پرستش میکنن. شما ببینید هنوز هم عکس پرستی در دنیا هست یا نیست؟ این عکس پرستی ها سبب کفر و شرک مردم شده یا نشد؟ اینا را عزیز دل، تو هر کی دوست داری، من با او مخالفت نمی کنم، تو کی دوست داری دوست داشته باش. هر کسی که دوست داری مسلمان باشه دوست داشته باش.
در حقش دعا بکن. عالم است، پیر است، رهبر است، هر کی که است، دوستش داشته باشه دوست داشته. دوستی چیزی است که مال قلب است، مال دل است. و هم محبت فقط به خاطر الله باشه، الحب فی الله، و محبتت به اندازه‌ای باشه که دین به تو اجازه داده. اگر تو من پیر خدا خیلی زیاد دوست دارم پیش پاهایش میندازی و سجده میکنی، این خب محبت نیست، خب شرک است. من مولوی صاحب زیاد دوست دارم پیش پایش پرتی، این خب محبت نیست، این شرک به الله. پس این در حقیقت شرک در محبت، از دایره، از حد اعتدال خود را بیرون کردن است. دوستای من باور بکنین تا زمانی که عقیده ما ساخته نشه، تا زمانی که عقیده مستحکم نشه، تا زمانی که زمین سخت را برای آپارتمان خود انتخاب نکنی، شما تا هنوز دیدین کسی برود در جایی که ریگزار است تعمیر بیاندازه؟ نمیشه دیگه، سقوط میکنه تعمیر. پس عقیده وقتی عقیده خراب بود، چقدر تو عبادت بکنی مثل که تو سر یک سر ریگستان یک تعمیر بلند انداختی بدون تهداب، یک تعمیر بلند انداختی، بازو دیر نگذشته سقوط میکنه تعمیره. کل اعمال ما در معرض خطر است تا زمان عقیده ما صحیح نشه. مسلمان آل فعلا میگه من الله را دوست دارم، من الله را دوست دارم، به وحدانیت قبول دارم. زیر دیگ روزه چی میکنید مسلمان؟ همین زیر دیگ روزه داخل شدن به خاطر چی است؟ تو الله را پرستش میکنی، زیر دیگ روزه به خاطر چی داخل میشی؟ امیر جواب برای ما بگوین. یک مسلمان زیر دیگ روزه چی میکنی مسلمان؟ قفل روزه را بوسیده برای چی هست؟ چوبی که برای جنده بالا استاد شده، همین چوب چی ساخته است از او که تو را میبوسی؟ فرق یک بت پرست با یک چوب پرست چی است؟ خب بت هم از چوب ساخته میشه و از سنگ ساخته میشه، خود تو یک چوب راست پرستش کردی. فعلا در یکی از گوشه های تبت، یک سرزمین به نام تبت وجود داره، جوار چین است، آله تناسلی پرستش میکنن. یک چوب دراز 50 متر درازی از او است، او را میکشن، کلیپش پیش من است، او را میکشن خوب بلند میکنن، باز 4 طرفش چوبای کلان کلان دور اسپان انداختن. باز می جوانا خود تلاش میکنن که با سر خدای خود بالا شوند، سر خدایشان. هر کسی که دوجا بالا شد نغلطید، او در دنیا سعادتمندی دنیا را هم گرفت و کامیابی آخرت هم گرفت. به این عقیده هستن. آله تناسلی رستاد کردن، میگه آله تناسلی پرست. در هندوستان بسیار عفو میخوایم، شرمگاه زنان را 1 میلیون انسان میکنه، عبادت میکنه. 1 میلیون. میگه این محل تولد، محل تداوم بشر است. از این انسان ها به وجود میاد، شخصیت ها به وجود میاد، اینجا باید پرستیده شود. ولی مسلمان چی یک عقیده سالم و صحیح داره؟ سر خود در برابری کسی خم میکنه؟ کل لیاقت سرخم کردن را داره. و چی صفت داره؟ قل هو الله احد، صفتش واحد است. الله صمد، بی‌نیاز است. او چوب خو نیاز داره، 10 نفر رو کش میکنه، 100 نفر رو کش میکنه. این چوبی که در حوزه بالا میکنه 30 نفر رو کش میکنه. این خود بیچاره محتاج است. از این چوب چی ساخته؟ اینو از چین آوردن. اول باری که در افغانستان آمد امیر عبدالرحمن خان را آورده. اینو خو پیامبر نآورده اینجا. او خو 100 سال هم نمیشه از تاریخ امی چوبی که بالا میکنن اینجا. امیر عبدالرحمن خان این از ترکمنستان آورده. می چوبه، یک چوب کلان گرفته آورد، بعد او لتا را بند کردن، کشیدن که ما مشکل ما حل میشه. چرا مشکل حل نمیشه؟ این چوب هر سال کشیده میشه. چرا روز افزون این ملت خراب شده رفتش؟ چرا این چوب کدوم مشکل ما را حل نکرد؟ چرا اونایی که زیر دیگ روزه داخل شدن و برآمدن هنوز هم گشنه که اصلا هم گشنه؟ چرا اونایی که اولاد نداشتن زیر دیگ روزه در آمدن هنوز بی اولاد هستن؟ چرا اونایی که مریض سرطان هستن زیر دیگ روزه دارن هنوز مریضشون شدت گرفته؟ عزیز دل، عزیز گرامی، صدیق اکبر زیر دیگ روزه ندار آمد، عزت دنیا و آخرت نصیبش. عمر جانی کار نکرد. حتی ببینید سنگ حجر الاسود، سنگی است که اوجا حاجی صاحب او رو بوسه میکنه. سیدنا عمر رضی الله تعالی عنه، حدیث امام مسلم است، پیش سنگ حجر الاسود استاد شد، گفت یا حجر الاسود انك حجر لا تنفع ولا تضر ولولا انی رأیت رسول الله صلی الله علیه و سلم یقبلک ما قبلت. ای سنگ حجر الاسود، تو سنگ بیش نیستی، نه مالک نفعی نه مالک ضرر، تو سنگ هستی دیگه، از تو هیچ ساخته نیست. اگر من نمیدیدم که لبان محبوب ما رسول الله صلی الله علیه و سلم تو را بوسه نمیداد، من هرگز تو را بوسه نمیکردم. ما سنگ حجر الاسود به خاطر چی بوسه میکنیم؟ اون را پرستش نمیکنیم، بوسه میکنیم چون نبی ما بوسه کرده.
نبی ما بوسه کرده، به خاطر همین بوسش میکنیم. و الا اگر نبی ما بوسه نمیکرد کل دنیا یک جا جمع میشد، بوسیدن از او حرام بود. پس بناهن مسلمان به معنای واقعی مسلمان تذکیره‌ای، مسلمان عقیدتی، زیربنای ایمان مسلمان باید خیلی قوی باشه. وقتی میگه الله واحد است، در وقت مرض اگر گفتی فلانی دکتر نمی بود بچه ما میمرد، نشد دیگه. تو خب به وحدانیت الله عقیده نکردی، تو دکتر هم خدا قرار دادی، نعوذ بالله. از شما پرسان میکنم شفا را کی میده؟ این خب ما میگیم، ولی در عقیده هنوز مشکل داریم. هر مسلمان اونو میگه که برو، اما کسایی که زیر دیگر روزه داخل میشن چوب بوسه میگه برش بگو که روزی را تو کی میده؟ میگه الله. خب تو چی میکنی؟ خب بابی میکرد، من میکرم. رواه بابایه در کتاب بی نوشته است، من خاطرم میکنم. خب برادر، اولاد کی میته؟ الله. اونهایی که اولاد ندارن، هندوستان اولاد داده نمیتونه، امریکا اولاد داده نمیتونه، چون خود دکترای متخصصین هندوستان اولاد ندارن، چون به خودشون مشکل خود حل نمیتونن. چاره فرمایان در علاج کار خود بیچاره اند. اگر حضرت علی رضی الله تعالی عنه میتونست مشکل کسر حل بکنه، چرا امام حسین فرزندش در کربلا شهید شد با 72 تن یارایش؟ چرا با او کار کرده نتونست؟ چرا فرزندش محسن از دنیا رفت، تولد شد سخت کرد حضرت فاطمه زهرا حضرت محسن را، یا ای که تولد شد از دنیا رفت وفات کرد، چرا نتونست فرزند خود یک چند وقت نگه بداره؟ اگر حضرت علی رضی الله تعالی عنه که نور چشم ما است، داماد نبی ما است، رسول الله صلی الله علیه و سلم میگه انت منی بمنزله هارون من موسی. ای علی جان، تو به منزله هارون به موسی هستی. به من قسمی که هارون به موسی در کنارش بود یاری میرسان، تو هم به من یاری میرسانی. تو هم خلیفه مسجده که سفرها نبی علیه السلام از مدینه بیرون شد، حضرت علی رضی الله تعالی عنه در جای خود قرار داد، گفت تو اینجا باش، انت منی بمنزله هارون من موسی. ولی حضرت علی رضی الله تعالی عنه اگر کار میتوانست بکند به غیر از که خدا بخواهد، خود مبارک را در مسیر مسجد شهید نکردن؟ چرا نتونست؟ چرا ندید که از پشت دشمن اینجا پنهان شده، دشمن کمین گرفته، کمین را چرا ندید حضرت علی صاحب؟ حضرت علی صاحب وقت نمیتونه به خودش کار بکنه تا زمانی که نخواهد. در قرآن چی میگه الله جل مجلاله؟ قل لا املك لنفسي نفعا ولا ضرا الا ما شاء الله. بگو ای نبی ما صلی الله علیه وسلم، تو بگو ای پیامبر، ای رهبر بشریت، ای محبوب رب العالمین، با کل بشریت بگو لا املك لنفسي نفعا ولا ضرا. من محمد صلی الله علیه و سلم به خود چیزی کرده نمیتوانم. خود رسول الله صلی الله علیه و سلم میگه من خودم به خودم چیزی کرده نمیتوانم تا زمانی که نخواهد الله. روزنده دهنده کی است؟ شفا دهنده کی است؟ مشکل گشا کیست؟ حاجت روا کیست؟ پس الله است. ان الله تعالی واحد. اولین عقیده ای که مسلمان باید داشته باشه، الله تعالی واحد است. چی معنی واحد؟ یگانه، یکتاست. و این یگانه و یکتاست. سه نوع ما توحید داریم: توحید ربوبیت، الوهیت، اسما و صفت. توحید ربوبیت یگانه قرار دادن حضرت حق سبحانه و تعالی در افعالش، یگانه قرار دادن الله تعالی در افعالش. خلق کی میکنه؟ خیب حال شما بگوین که فرزند را زیارت میتونی الله. این یک عقیده به بین مردم هم ظاهر شده. کسی برام میگفت که یک کسی رفته بود به زیارت، با دو زیارت گفته که به من یک اولاد بده. من اولاد ندارم. دو زیارت دعا کرد من یک اولاد بده. و یک چند قدم که از زیارت دور شده، یک وقت یادش آمده که می اولاد در خودم نده. دوید آمده گفته زیارت جان در خودم نتی بود، زنم بده. عقیده رسید بازی اولاد در خودم ندید، زنم بده. این عقیده است. شما اگر در زیارات بلخ رفته باشین، مزارات بلخ میشه رفته باشین، میبینید که یگام درخت یگام 1 میلیون کوکه او خوردگی است. یگام درخت دیگر میبینید 1 میلیون تکه او بند کردن که همینجا بیایم بخت ما باز شه. چرا بخت باز نمیشه؟ ولی علما همین کارا نمیکنن. بخت علما چرا باز نمیشه؟
عزیز دل، اصحاب پیامبر خود کارو نکردن، بخت از اونا چرا بسته نبود؟ میگه بخت ما رو زیارت باز میکنه. ده فلانی زیارت برو مشکلت حل میشه، ده فلانی زیارت یکی زیارت قبور است، با غلط فهمی نکنی که من زیارت قبور رو نادرست گفته باشم. زیارت قبرستان رفتن امر مستحب است، استحبابی، سنت است، میتونی به زیارت قبور بری، ولی چرا هم باید زیارت بکنی قبر؟ باید از سر قبرستان هم شرک به الله آورده نشه. در بسیار جاها به زیارت قبور خانم ها میروند، بازم کلوخ را میگیرن به سر صورت خود میمالن، یا اونجا میگه بچه من سیول داره. سیول میگین شما چی؟ میخک میگین چی میگین شما؟ میخک سیول. اون رو میرن باز از زیارت یک دونه کلوخ میگیرن، این طرف و طرفش میشقن که سیول گم بکنه. یگام زار خاکش میگیرن میخورن، میگه تبرکن خاکش میخوریم که مشکل ما حل شه. مشکل حل نمیکنه، خاک مرض زیاد میکنه. اون مشکل زاست، مشکل گشا نیست، مشکل زیاد میکنه. بنان رسول صلی الله علیه و سلم میگه مریض هستی تداوی بکن، دوا استفاده بکن. این پیامبر ما میگه مریض شوی تداوی بکن. با زیارت قبور رفتی شمع در میتی، پرسان که مسلمان چرا شمع در میته؟ میگه به خاطر چی میکاره میکنی؟ همین شمع دادن در زیارت قبرها شما میفهمید به خاطر چی است؟ چیزی نمیگین، میفهمید؟ خیلی شما به خاطر چی در میته زیارت؟ ما خب گفتم سر قبرستان وقتی که سر قبر خاک میندازن بیل چرا میمونه؟ چپه. یک کس را پیدا بکنی برای ما که همین جواب می چپه موندن بیل بگوید که چرا همین بیل چپه میمونی؟ همین بیل سر قبرستان چرا چپه میمونی؟ به خاطر چیز؟ کس دلیل نداره. میکنم بابی میکرد دیگه. الله جل مجدو میگه و اذا قیل لهم اتبعوا ما انزل الله قالوا بل نتبع ما الفینا علیه آباءنا. برشان گفته میشه قرآن را پیروی بکنین، برشان گفته میشه ما انزل الله را پیروی کنین. چی میگه؟ میگه بابای ما میکرد ما رو میکنیم، قرآن قبول نداریم. نعوذ بالله. مشرکی نمیگه پا میزدن. آیه 171 سوره بقره است. مشرکی نمیگه پا میزدن. چرا میکنی؟ من سر یک قبر امی مسائل را بیان کردم، یک دو سه تا برادرای شیعه بود، اوجه کی طرف ما پایین شد، برای ما گفت خدا تو را خیر بده. 70 سال 60 سال عمر ما شده، پیر شدیم ولی همیشه پا ما نمیفهمیدیم. برای ما کس نگفته. این مسلمان بیچاره مسلمان است، و خدا مسلمان ها ارزش دارن پیش خدا، به اندازه ارزش دارن. چون امروز مشکل مسلمان روز افزون است، چون این مسلمان به آرامش نرسه. پول داره آرام نیست، من همیشه میگم. خوب خوراک داره آرام نیست، خوب موتر داره آرام نیست، خوب تعمیر داره آرام نیست. یک مشکل از یک ناحیه هست، عقیده مشکل داره. نماز تاثیر نداره، نماز میخونه غیبت هم میکنه، میخونه دروغ هم میگه، میخونه چشم مردم هم خاک میزنه، میخونه چشم چرانی میکنه، میخونه زنک بازی هم میکنه، نماز میخونه و قمار هم میزنه، نماز میخونه و فحاشی هم میکنه، نماز میخونه موسیقی هم گوش میکنه، در حالی که الله، ما شما پرسم، الله دروغ میگه راست؟ از الله که در راست گوتر پیدا میشه. چی میگه در قرآن؟ ان الصلاة تنهى عن الفحشاء والمنکر. یقینا بدون شک نماز انسانها را از فحشا و منکرات باز میداره. پس چرا مسلمان هنوز نماز میخونه همه گناه را میکنه؟ راحت خواهر نماز میخونه حجاب نداره، خواهر نماز میخونه در برابر شوهر خود قیام کرده و با شوهر خود در جنگ است. مشکل نیست، تعداد مشکل داره، تعداد عقیده خوب پخته نشده. یعنی در شناخت خدا، در معرفت الله ما مشکل داریم عزیزای من. پس بیاییم این درسی که اینجا داده میشه، این درس اکادمی است، درس تکنیکی است، تکنیکی است. این درس ما را قوی میگردونه، این درس ما را با اراده میگردونه، این درس به ما درد میآورد، این درس به ما مسئولیت پذیری پیش میکنه، این درد ما را قوی میکنه، این درد ما را دعوتگر میگردونه. یعنی درسایی که ما میخوانیم ما با این دعوتگر میشه. یکی روز جمعه است، صحبت و سخنرانی عام است، یکی درس است، درسای خصوصی است که در مدارج خوانده میشه. از این درس‌ها که استفاده کنی باز تو قوی میشی. باز نه تنها بعضی جاها شما میبینین 2 جمعه 3 جمعه یک مسلمان شوقی در یک مسجد نماز میخونه، میگه فعل پیش فلانی مسجد میره، مولوی صاحب میره اونجا یک نماز بخونم، نماز خیلی کیف داره. هفته 4 دیگه نیست. چرا؟ مشکل داره، عقیده پخته نشده است، دلگیر میشه، با مسیر راه خستهش میکنه.
باز رفیقش میگه امروز سیاحت میریم در دشت، کنیم روز اخیر است، اگه سیاحت نریم چه رقم شود؟ باز نماز جمعه ترک است و به دشت میره. او 3 روز آمده گریه کرده، 3 جمعه آمده گریه کرده، فریاد زده، توبه کرده، ولی باز روز جمعه نماز جمعه رو ترک کرده، رفته به دشت و صحرا به سیاحت مصروف است. چون در معرفت خدا، در شناخت خدا مشکل داره. خوب الله را نشناخته. وقتی الله را خوب شناختی، و خدا قسم هیچ چیز عزیزتر به پیش تو جز الله باقی نمیماند. نه چمنی به اندازه الله پیش تو ارزش داره، نه بهاری به اندازه الله پیش تو ارزش داره، نه زن زیبا صورتی به اندازه الله پیش تو ارزش داره، نه مال و ثروت به خاطر به اندازه الله به پیش تو ارزش داره، نه رفعت و مکنت و نام و شهرت تو در برابر الله پیش تو ارزش داره. پس فقط الله میدانی. هر کار انجام میدی تا او راضی باشه. کاری بکنیم کی راضی باشه؟ هر کی او را راضی کرد، هم سعادت دنیا نصیبش شد، هم سعادت آخرت. پس ما جمع‌بندی کنم کلام را. ان الله تعالی واحد لا شریک له. الله تعالی واحد است، شریک نداره. پیر پرستیده نمی شود. پیر مثل استاد است. همون احترامی که به استاد است از او اضافه تر کردی شرک کردی. از او اضافه تر کردی شرک کردی. پیر به اندازه احترام میشه که به یک عالم احترام میشه، از او اضافه تر کردی شرک کردی. پیش پیر انداختن و سر به سجده ماندن شرک است. پیر را صدا زدن از راه دور شرک است. پیر مشکل گشا دانستن شرک است. یا علی مدد گفتن شرک است. پس غیر الله کس دیگه عزیزم پرستیده نمیشه. فقط مسلمان ناب با یک عقیده ناب. با پیر خود احترام بگذار. احترام مگه با پیر نکنی خب باز تو بیادب گفته میشه. با پیر احترام بگذار. دست پیر رم با قاعده ببوس. با قاعده ببوس. دستش بلند بکو ببوس. و این را بدانی که به خاطر تبرک است، یک مباح است. فرض نیست، واجب نیست، سنت نیست. امام نووی صاحب گفته مستحب است. فتاوای شامی ما میگه که یک امر مباح است. علامه طحطاوی میگه که امر مباح است. به هر صورت بالاترین درجه‌ای که برش بتیم استحباب است، مستحب است یا سنت است. پس سنت است. به مو اندازه‌ای که سنت است، به مو اندازه باید دست پیر بوسیده شود. دست علما، دست پیر، در حالی که اینا هم صلاح داشته باشند. اگر پیر خودش ریشش تراش است، کجای تو را باید تو ببوسی؟ ریش ماندن واجب است در دین نبی علیه السلام. کسی باید برش احترام شود که کاملا متبع سنت باشه، برابر با سنت باشه. شما فکر کنید یک عالم ریش خود را بتراشه سر منبر بیایه و دم بزنه از سنت نبی علیه السلام، شما چی میگه؟ برش میگی برادر تو خودت چرا عمل نمیکنی؟ توبه فرمایان چرا خود توبه کمتر میکنه؟ اگر پیر صاحب مردم را به سمت دین میکشونه، ذکر الله میکنه، ذکر خود امر مستحب است، ریش واجب خداست. 11 جای الله غیر مستقیم در قرآن گفته ریش واجب. سوره آل عمران سوره 3 آیه 32، سوره آل عمران سوره 3 آیه 132، سوره نساء سوره 4 آیه 59، سوره مائده سوره 5 آیه 94، سوره اعراف سوره 8 آیه اول، سوره اعراف سوره 8 آیه 20، سوره اعراف سوره 8 آیه 46، سوره محمد سوره 33 آیه 35، سوره مجادله سوره 58 آیه 13، سوره تغابن سوره 64 آیه 12. در 11 جای الله چی میگه؟ اطیع الله و اطیع الرسول. اطاعت الله بکنید، اطاعت رسول الله صلی الله علیه و سلم بکنید. پس در شناخت پیر خیلی محتاط باشید. پیر 5 تا صفت داره. چند تا؟ 5 صفت. این 5 تا صفت پیدا کنید، به امرش بیعت بکنید. اگر پیدا نکنید از او فرار کنید که شما را بگم چقوری کلام میاندازه. یک رفیق داشتیم و میگفت که در چقوری بغلطی که تا نداشته باشه. تا رو میفهمید؟ چایی که تا نداشته باشه یعنی اصلا زیر نداشته باشه. به چقوری میغلطی که باز تا نداشته باشه. عزیزای دل، یک گروه پیدا شده بود در کابل یک چند وقت پیش، از صفحات مجازی زیاد سر و صدا میکردن. جانی ها میگفتن، چه احمد جانی ها میگفتن، این چیزی میگفتن نمیفهم چی، قربان میگفتن. اونایی تو یک عقیده داشتن که هر کسی که در یه حلقه ما میآید او نماز دیگه نخوانه. کسایی که در حلقه ما میآید او دیگه به نماز نیاز نداره. میگفتن خدا حلول میکنه در بدن ما، در بدن ما داخل شده خدا. خب را یک کسی شب یک 5 نفر رفت و کشتش. اون عمرم نامش مسلمان مونده بود. میگفت خدا در بدن ما حلول میکنه دیگه، هیچ دربار ما کامل دیگه جای نماز نیست، هیچ کسی که آمد پاک میشه، نماز کسی بخونه که ناپاک است.
پیامبر ما صلی الله علیه و سلم را الله میگه وعبد ربک. ای محمد صلی الله علیه و سلم، تو رهبر بشریت هستی، تو عزیز دلها هستی، تو افضل من الرسول هستی، تو بعد از خدا بزرگ، توی قصه مختصر، ولی تو عبادت بکو الله را حتی یأتیک الیقین، حتی اینکه مرگ به سراغ تو بیاید. پیامبر صلی الله علیه و سلم در سخنرانی نگفتم آخرین کلام پیامبر ما چی بود؟ نماز بخوان، نماز بخوان. و مبارک از سر شانه هایش گرفته آوردن، دستای مبارک بالا کرده، اما انگشتکای نازنین محبوب ما صلی الله علیه و سلم به زمین کشیده آورده میشد. اوجا بردن نبی علیه السلام نماز خوان و در آخرین رمق زندگی خود نماز ترک نکرد. پس چطور یک مسلمان بیایه بگوی تو نماز نخوان؟ پیر یک صفتش همیست که عالم به کتاب و سنت باشه. چی باشه؟ عالم به کتاب و سنت، قرآن را بدانه، معنی قرآن را بدانه، حدیث رسول الله صلی الله علیه و سلم را بدانه، که طریق ذکر را بفهمه، چطور ذکر بکنه الله را، چطور به مرید درس بدهد. اینه یک نکته براتون بگویم، تصوف بهترین راست، قوی ترین راست، مستحکم ترین راست، نزدیکترین راه به خداست. باز نشود کسی شما را بازی بده که نه تصوف وجود نداره. تصوف وجود داره با شرایط خودش، پیر وجود داره با شرایط خودش. بهترین و نزدیکترین راست گویا ارتباط و زنجیروی با نبی مکرم صلی الله علیه و سلم تو پیوست میکنی. وقتی که تو بیعت میکنی به همراه یک پیر، او پیر به همراه پیر خود بیعت کرده، او پیر به همراه پیر خود بیعت کرده، آخرش میرسه به صدیق اکبر با نبی مکرم صلی الله علیه و سلم بیعت کرده. نسبت صوفیه غنیمت الکبری. حضرت شاه ولی الله محدث دهلوی میگه نسبت صوفیه، یعنی من نسبت صوفیه چی؟ من تصوفی که صوفیا گرفتن، همین نسبتی که پیدا کردن به بیعت، این غنیمت کبراست، چون زنجیروی حلقه های زنجیر به نبی علیه السلام وصل میشه. ولی در شناخت پیر خیلی محتاط باش. من خودم صوفیستم و خودم تبلیغی هم هستم. معنایشی که هم برادر تبلیغی خود دوست دارم که دعوت دین میکنه و هم صوفیای عزیزی که ذکر میکنن دوست دارم. ولی مشکل ما نه، مشکل دین با خرافات است. مشکل دین با چی است؟ فقط دین مخالف بدعت است، مخالف امور شرکی و کفری است. دین نمیخواد تو زیر دیگ روزه بری، دین میخواد به خاطر زیارت حضرت علی بری، اشکال نداره. به شرایط برو اوجه که رسیده به زیارت بگو السلام علیکم یا اهل القبور، یغفر الله لنا ولکم انتم سلفنا و نحن بالاثر. سلام بر شما یا اهل قبرستان، شما رفتین ما هم میاییم، خداوند ما را هم ببخشه شما را هم ببخشه. اوجه که رفتین اینو میگین، از این طرف پای میت دور میزنین، آمده این میشه که میت تو در قبر تو خوابیده است، نه اینه تو خوابیده است، پهلو رویش هم به طرف قبله است، بدنش هم این میشه استاد میشه، دم رویش استاد میشه. این میشه 11 دفعه سوره اخلاص را میخوانین. چند مرتبه؟ 11 دفعه سوره اخلاص را میخوانین. بعد دستایتون رو بلند میکنین، دعا میکنین پروردگارا این سوره اخلاص را که خواندم، اینی میتی که من اینجا آمدم به زیارتش، اول ثوابش به من برسان، مشکلات میره حل بکن. حالا ما سر قبرستان میریم که مردا دعا کنیم، نه اونا چی هستن؟ محتاج هستن. پیامبر صلی الله علیه و آله فرمود المیت فی القبر کالغریق المتغوط. میت در داخل قبر مثل یک کسی که در داخل دریا غرق شده. او در چی نیاز داره؟ در داخل دریا بودگی میگه که دست مرا بگی که مرا کش کنید در دریا، برش میگه که بیا دست که دریا بیرون کنم، برش میگه بیا دریا بیرون کنم. کسی که در داخل قبرش محتاج است به دعای موتو، پس در داخل قبر باید برش دعا بکنیم. سوره اخلاص را بخوانیم، برش دعا کنیم. سوره اخلاص، آیت الکرسی، سوره فاتحه، سوره تکاثر، اینو کار کدومشو یاد داری بخوان، در حقش دعا بکن. همینه که دعا کرد از اینجا برگرد. این خلاص سنت است. السلام علیکم تحیه قبور. دیگه ای که برای اهل قبور اون آیات ها رو میخوانی، سوره ها رو میخوانی، بعد در حقشون دعا میکنی، برمیگردی. این سنت است. اشکال نداره هر کسی که میره، زنم میره، مردم میره، بینیم طریق، بینیم اصول. هم زنا میتونن زیارت کنن، هم مردا. ولی متاسفانه شما پرسان میکنم چند فیصد مردم السلام علیکم یا اهل القبور یاد دارن؟ یاد دارن؟ چند فیصد هستن؟ شاید به ندرت ببینی از میلیون ها نفر 10 تا پیدا نکنی. خب باز چرا خفه میشی عزیز دل؟ مسلمان گرامی چرا خفه میشی که وقتی حق میشنوی از پیامبر صلی الله علیه و سلم؟ سنت را موندی، غیر سنت را گرفتی. خب پیامبر نگفت قلوخش بوسه کو، خود قبر بوسه کو، آیینش بوسه کو، سر قبر خدا بیانداز. یارو خدا نگفته، فقط دعا کو در حقش. این زیارت قبور پیش حضرت علی به زیارتش میری، اشکال نداره. کی را ممانعت کرده؟ هیچ کس من کرده نمیتونه، سنت است. نبی صلی الله علیه و فرمود کنت نهیتکم عن زیارت القبور فزوروها. شما را از زیارت قبرها من کرده بودم، ولی زیارت قبرها را بکنید.
فانها تذکر الاخره. زیارت قبرها رو که بکنین به یاد آخرت میفتین، هیچ مشکل نداره. ولی مشکل دین با زیر دیگ است، مشکل دین با چوب جنده است، مشکل دین بعضی است که تو از او شفا بخوای، مشکل دین بایی است که تو از او بچه بخوای، مشکل دین ایزی که تو از او نان بخوای، روزی بخوای. خیلی کسا رفتن همونجا ملنگا هستن، جوار قبرستان هستن. شما دیدین ملنگا رو میفهمین؟ در جوار قبرستان های اون ملنگ همونجا هستن، یک عمر دراز در موجه خواب هستن. چرا همون بیچاره خوشبخت نمیشن؟ یک عمر دراز همون کالای جنده، همون مویای گنده، اونو میشه خواب هستن. میگه ما ملنگی میکنیم. دین ملنگی نیست. این دین دعوت است. کنتم خیر امت اخرجت للناس. این دین برای تو نامده. این دین آمده که به دیگران برسانی. دین به خاطر از این آمده در داخل یک خانه خود قفل بزنی. دین میگه داخل مسجد برو دعوت دین بکن، دخترت اصلاح کو، بچه‌ت اصلاح کو، دست پدرت بگی، دست مادرت بگی. دین برای دعوت آمده، برای گوشه‌گیری نیست. پس بنان اونایی که 40 سال دراز در کنار یک جوار قبرستان شیشتن، بیچاره مردم در اونا نان نبرن، گشنگی میمونن. اگه همون زیارت به اون نان میداد، خب باید خیلی میلیونر میشد. 40 سال از داخل شیشتگی است، 40 سال از اونجا زیارت کرده و سر خود زده، ولی هیچ مشکلش حل نشد. مشکل بیزن هم از بیچاره، بعدشان زنم نداره. میگه ما ملنگ هستیم، زن نمیگیریم. پیامبر میگه زن سنت است، زن گرفتن سنت. او میگه ما ملنگ شدیم. خود تقوای دست پیامبرم بالا شد، نعوذ بالله. صحابه زن میگیرن، امام ابو حنیفه زن میگیره، نبی مکرم زن میگیره، یک لگو 24000 نبی زن میگیره. میگه من ملنگ هستم، زن نمیگیرم. لا روحانیت فی الاسلام. در اسلام روحانیت وجود نداره. گوشه نشینی، ترک کل مردم. نه، اسلام دین اجتماعی است، دین اخلاقی است، دین تجاری است. تجارت بکنه مسلمان، باید دعوت بکنه مسلمان، سیاحت بکنه. قل سیروا فی الارض. اسلام میگه در زمین سیاحت بکنین، سفر بکنین، در زمین ببینین، دنیا رو ببینین. اسلام دین تحقیق است، دین علم است، دین دانش است. امروز آمدیم یک تعریف غلط از دین کردیم. اسلام در داخل مسجد، اسلام در داخل خانقاه دیگه هیچ کار نکنه. نه، اسلام دین دعوت است. هر چقدر که توی رو پیش میبری پیش ببر، ولی در چوکات دین. الله به ما شما توفیق عمل نصیب بگرد. سروران عزیز، بزرگواران، جوانان ارجمند، خواهر و مادری که وسیلتاً همیشه آواز مرا میشنوند، السلام علیکم و رحمت الله تعالی و برکاته. جا دارد که از درگاه حضرت حق سبحانه و تعالی عاجزانه استدعا کنم که ای پروردگار عالم، این بندگان نیکت را که از راههای دور، از شهرهای مختلف در این معبدگاه تو و خانه تو و در سفره رحمت تو گرد هم جمع آمدن، پروردگارا به هر قدمشان اجر بزرگ نصیبشان بگردان. دوستان من، موضوعی که در این هفته قرار است خدمت شما عزیزان رویش صحبت کنم، برای خودم خیلی جالب و شیرین است و مطمئن هستم که شما هم لذت میبرین. موضوع صحبت لحظه با عثمان غنی رضی الله تعالی عنه، لحظه با عثمان ذوالنورین رضی الله تعالی عنه، داستان از شهید مظلوم، زندگی از شهید قرآن. شما خیلی درباره ابوبکر صدیق رضی الله تعالی عنه شنیده اید، درباره عمر فاروق رضی الله تعالی عنه شنیده اید. بیاییم که امروز فرصت را به این رادمرد تاریخ، به این شهسوار میدان معرفت و حقیقت بدهیم و بشناسیم که عثمان چه کسی بود. چرا؟ شاید سؤال بشود که جناب مولانا بعد از هر 3 هفته یا 4 هفته یک شخص از شخصیت‌های تاریخ را، زندگیش را با ما بیان می‌کنیم. غرض چی هست؟ دوستان من، فرد داریم به نام حافظ ابن قیم الجوزیه رحمه الله.
کتاب نوشته کرده به نام مدارج السالکین. او کتاب ادب است. در کتابش می‌فرماید که همنشینی با صالحین، رفاقت با صالحین، در مجلس دوستان خدا نشستن، سیرت دوستان خدا و صالحین را شنیدن، شش تا خصلت انسان را تغییر می‌دهد. چند تا؟ 6 خصلت انسان را تغییر می‌دهد. حالا ببینین چند تا خصلت شما تغییر کرده، چون ما چند تا از صالحین را تا هنوز زندگیش را به معرفی گرفتیم. حضرت حافظ ابن قیوم جوزیه رحمه الله می فرماید ذکر صالحین، در مجلس صالحین حضور پیدا کردن، در مجلس دوستان خدا نشستن، با صلحا و عرفا نشستن، 6 تا خصلت انسان را تغییر می دهد. اول، شک را به یقین. شک را به یقین. کسی که شک دارد به اون یقین پیدا می شود. ریا را به اخلاص. کسی که ریاکار بود و عبادت به خاطر ریا انجام میداد، وقت ذکر صالحین را میشنود، سیرت صالحین را میشنود، در مجلس صالحین حضور به هم میرساند، ریا تبدیل به اخلاص میشود. ریا تبدیل به اخلاص میشود. 3، غفلت تبدیل به یاد خدا میشود. حال شاید بسیاری جوانان داشتیم که در اوائل نماز نمیخواندند، ولی امروز از من بنده حقیر و گناهگار و پیشگاه خدا عزیز شدند، توبه کردند. یعنی نشستن در مجلس صالحین، ذکر صالحین را شنیدن، یاد از صالحین شنیدن، غفلت را تبدیل می کند به ذکر. انسان به یاد خدا می افتد. به یاد خدا وقت می افتد انسان چی می شود؟ الا بذکر الله، الا بذکر الله تطمئن القلوب. قلبها آرام می گیرد، دلها آرام می گیرد، چشمها پر از اشک می شود، قیمت پیدا می کند بنده، درد و مصیبت را بنده فراموش می کند، چون وقت یاد خدا آمد شیطان از پیشت فرار می کند. غفلت به ذکر، این صفت سوم است که تبدیل می شود. صفت چهارم، شوق دوست داشتن دنیا به شوق آخرت تبدیل می شود. بعضی دنیا را دوست داشتن، زرق و برق دنیا، مال، جمال، ثروت، رفعت، مکنت، اینها تبدیل می شود به شوق آخرت. تلاش می کنی که برای خود توشه‌ای برداری تا در این سفر بسیار خطیر که سفر آخرت است دست خالی به پیشگاه خدا نروی. ذکر صالحین این فایده ایش است. 5، غرور را به تواضع. انسان‌هایی که غرور دارند، انسان‌هایی که به 4 رکعت نماز غرور پیدا کردند، به صحبت و سخنرانی غرور پیدا کردند، در مجلس ذکر غرور پیدا کردند، در سیر و تبلیغ غرور پیدا کردند، وقت ذکر صالحین می شود تواضع برشان الله نصیب می‌گرداند. شکستگی به اونها پیدا می شود که الله اکبر، چه بندگانی بودند که با اون همه رشادت ها، با اون همه خدمات، با اون همه دوست داشتن الله و رسول چی اندازه از الله می ترسیدند. و 6، نیت بد تبدیل می شود به نیت نیک. 6، تبدیل می شود نیت بد به نیت نیک. امیدوار هستم که بعد از سیرت سیدنا عثمان رضی الله تعالی عنه، یک بار بگوین رضی الله تعالی عنه، بعد از ذکرش، بعد از سیرتش، این 6 تا خصلت را الله از ما تبدیل بگرداند. عزیزان من، داستان عشق است ها، داستان عشق است. و خدا قسم ما همیشه یاد میکنیم از بزرگان دین، همیشه یاد میکنیم از علما، همیشه یاد میکنیم از عرفا، همیشه یاد میکنیم از اولیاء، ولی وقت به خلفای راشدین
قضیه برمیگردد کاملا فرق میکند. اینها گلهای مخصوص محبوب ما رسول الله صلی الله علیه و سلم است. الله جل مجدو این گلهای ناب را که 4 دانه است به رسول صلی الله علیه و سلم تقدیم کرد. اینها صفتهای عجیب و غریب دارند. امروز زندگی شخص را ما با معرفی میگیریم که سیدتنا عایشه رضی الله تعالی عنها میفرماید روز از روزها رسول خدا صلی الله علیه و سلم در حجره مبارک تشریف داشتند. یک پهلو کرده بودند و لباسشان از سر پاهایشان دور شده بود. پاهای رسول خدا برهنه شده بود که در همین اثنا در حجره دق الباب می شود، دروازه زده می شود. رسول خدا صلی الله علیه و سلم می فرمایند چه کسی است پشت در؟ صدا می زند فدایت شوم یا رسول الله، ابوبکر صدیق تشریف آوردند. رسول خدا می فرماید اجازه بفرمایید. صدیق اکبر وارد می شود. رسول خدا همون گونه ای که یک پهلو هست لباسش از سر پاهایش دور شده تکان نمی خورد. صدیق اکبر تشریف می آورند، چیز سوال می کنند از رسول خدا صلی الله علیه و سلم، دوباره برمیگردند. بعد از لحظات باز دروازه زده می شود، صدا می شود چه کسی است پشت در؟ چی می خواهد؟ می گویند عمر است به زیارت رسول خدا آمده است. رسول خدا می فرماید به عمر اجازه بفرمایید. عمر وارد می شود. رسول خدا در جای خودش است، تکان نمی خورد. بعد از صحبت کردن با عمر، حضرت عمر حرکت می کند و می رود. بعد از دقایق باز دروازه زده می شود، صدا می کند چه کسی است؟ می گویند عثمان است. به مجرد که نام عثمان گرفته می شود، رسول خدا حرکت می کند، در جای خود می نشیند و تمام لباس خود را درست می کند. بسیار با ادب رسول صلی الله علیه و سلم می نشیند. عثمان وارد می شود. بعد از لحظات صحبت می کنند، عثمان دوباره بر می گردد. حضرت عایشه می آید یا رسول الله فدای شوم، پدرم وارد شد شما تکان نخوردین، لباستان را درست نکردین. عمر وارد شد شما تکان نخوردین، لباس خود را درست نکردین. ولی وقت عثمان وارد می شود چرا یا رسول الله از جای خود تکان خوردین، لباس خود را درست کردین؟ رسول خدا صلی الله علیه و سلم رو می کند به عایشه می فرماید ای عایشه چگونه حیا نکنم از مرد که فرشتگان الله از عثمان حیا می کنند. من چگونه حیا نکنم از مرد که ملائکه ها از اون حیا می کنند؟ الله اکبر. این شخصیت را باید شناخت، این محبوب را باید شناخت، ولی از این قصه ها حصه باید گرفت. اولین حصه ای که از این قصه گرفت حیا و شرم است. بنازم به او جوانه، بنازم به او سرسفید و ریش سفیده، بنازم به او مادر سرسفیده، بنازم به او خواهر محجبه که در خلوت دور از چشم مردم حیای خدا را حفظ می کند. بنازم از او جوانی که وقت فیسبوک خود را باز می کند، وقت اینترنت خود را باز می کند، هیچ کسی او را تماشا ندارد، در خانه خلوت است، در بسته، گوشکی هم به گوشش است، ولی حیا از خدا می کند، شرم از الله می کند. ای جوان بیا از عثمان ذوالنورین، از عثمان غنی حیا را بیاموزیم. عثمان کسی است که فرشتگان الله از اون حیا می کند. رسول خدا صلی الله علیه و سلم از عثمان حیا می کند. ولی ما اگر در جلوه و پیش روی مردم مرد خوبی باشیم، مرد با شرم باشیم، مرد با حیای باشیم، وقت در خلوت میرویم کاری دیگر بکنیم، وقت در خلوت میرویم از خدا حیا نکنیم. من این یک آیه را بسیار زیاد دوست دارم. من همیشه ای را میگم که یک آیه سر دروازه های پوهنتون نوشته شود. این یک آیه با معرگی ریاست جمهوری باید نوشته شود. این آیه سر دروازه ولایت باید نوشته شود.
این آیت سر دروازه های شهر باید نوشته شود که الله جل مجده می فرماید الم یعلم بان الله یرا. الله اکبر. این چقدر شیرین است. این یک آیه اگر در وقت عمل نیک یادت بیاید، تو از او عمل نیک چقدر خوشحال میشی، او عمل نیک چقدر برای تو لذت میده. ولی وقت در سر مصیبت، در سر معصیت و گناه یادت بیاید، باید تکان بخوری. الله جل مجده می فرماید الم یعلم بان الله یرا. آیا بندگان من نمیدانند که خدا میبیند؟ آیا جوان نمیداند که خدا میبیند؟ آیا خواهر بی حجاب نمیداند که خدا میبیند؟ آیا اون کسی که رشوت میستاند نمیبیند که خدا میبیند؟ آیا اون کسی که سود میخورد نمیداند که خدا میبیند؟ اون کسی که زنا میکند نمیداند که خدا میبیند؟ اون کسی که قمار میزند نمیداند که خدا میبیند؟ کامراهای مخفی پروردگار عالم در تمام عرصه های زندگی من و تو را زوم کرده نشان میدهد. روز قیامت بعض بنده ها انکار میکنه، خدای ما این گناه را نکردیم، خدای ما این خطا را نکردیم، خدای ما این زنا را نکردیم. الله همون زمین را با تصویرش، با عکسش، با فیلمش نشان میدهد، میگوید بنده ای تو نیستی؟ ای تو نیستی؟ تو نمیدانستی که من میبینم؟ من همیشه گفتم از کامراهای مخفی دفتر عضو دفتر ترس دارد که رئیس میبیند. از کامراهای مخفی ولایت عضو ترس دارد که والی میبیند. از کامراهای بانک مردم ترس دارند که رئیس بانک تماشا میکند، نباید دست از پا خطا کرد، نباید گناه مرتکب شد. اما این را فکر نمیکنه که یک کامرای بسیار قوی است که الله در همه جا تو را میبینه، در تاریکی شب، در روشنایی روز. عثمان نام پدرش عفان است، نام مادرش ارواح است. در پنجم پشت بر رسول الله با آواز بلند صلی الله علیه و سلم، با پنجم پشت بر رسول الله صلی الله علیه و سلم وصل می شود. نواسه عمه پیامبر صلی الله علیه و سلم است. 6 سال بعد از ولادت محبوب ما، بعد از ولادت رسول معظم اسلام صلی الله علیه و سلم چشم به جهان گشود و از اولین هست، از سابقون الاولون. بعد از این که اسلام آمد، رسول الله صلی الله علیه و سلم نعره لا اله الا الله را بلند کرد، آواز لا اله الا الله را بلند کرد. بعد از صدیق اکبر مسلمان می شود. عثمان بعد از صدیق اکبر مسلمان می شود. خودش تاجر است، تاجر مکه، خیلی پول دارد. بعدها میگویم که این انسان با پول خود چه کارهایی کرد. وقت مسلمان می شود، کاکای دارد به نام حکم ابن عاصم یا ابن عاص. حضرت عثمان رضی الله تعالی عنه وقت مسلمان می شود، این را در قید می کند، زنجیر می کند دست و پایش را. برایش می گوید امکان ندارد ای عثمان که تو از این قید و بند و زنجیر خطا شوی مگر این که بر محمد کافر شوی. عثمان می گوید کاکا جان خود را مانده نکن، کاکا خود را خسته نکن. عثمان مرد نیست، عثمان کسی نیست که دنبال رسول الله صلی الله علیه و سلم را رها بکند. عثمان 100 بار جان میدهد اما رسول الله را از دست نمیدهد. 4 نفر است که مسلمان شده، 4 نفر که مسلمان شده. و ویژگی هایی که این مرد تاریخ دارد، اولین مردی که در تاریخ اسلام هجرت کرده است. وقتی در مکه اوضاع مسلمین تنگ شد، اوضاع مسلمین بحرانی شد، مسلمان ها اذیت و آزار میدیدند، رسول خدا صلی الله علیه و سلم فرمود به عثمان
که برو هجرت بکن به حبشه. حضرت عثمان با همسرش رقیه به سرزمین حبشه هجرت میکند. رسول خدا صلی الله علیه و سلم میفرماید اولین مرد در اسلام که مثل ابراهیم خلیل و مثل حضرت لوط با همسرش هجرت کرده اون عثمان غنی هست. دیگر ویژگیش چقدر جالب است. رسول الله صلی الله علیه و سلم به هیچ فرد 2 دختر خود را نداده، ولی با عثمان 2 دختر خود را داده است. محبوب ما رسول الله صلی الله علیه و سلم 2 دختر خود را با عثمان به نکاح داده. بعد از این که رسول خدا هجرت میکند در مدینه اوضاعش خوب است، مدینه سرزمین مسلمان ها هست، خبر می شود عثمان که رسول خدا هجرت کرده در مدینه، حرکت می کند از حبشه می آید که مبادا از جمال محبوبش رسول الله صلی الله علیه و سلم محروم شود. می آید در مدینه الرسول. غزوه بدر اتفاق می افتد. غزوه بدر غزوه سرنوشت ساز جهان بشریت است. غزوه بدر غزوه هست که مسلمین اندک بودن 313 نفر، نه شمشیر زیاده داشتن نه اسب زیاده داشتن، فقیر بودن مسلمان ها. حضرت عثمان آمادگی میگیرد که در غزوه بدر اشتراک بکند. رسول خدا صلی الله علیه و سلم حضرت عثمان را فرا میخواند، با عثمان میگوید ای عثمان چی تصمیم داری؟ عرض میکند یا رسول الله من میخواهم امروز در رکاب شما بجنگم، امروز در رکاب شما مبارزه بکنم. ولی در خانه عثمان همسرش رقیه دختر رسول خدا صلی الله علیه و سلم بسیار شدید مریض است، بسیار مریض سخت است. با عثمان میگوید ای عثمان چی میخواهی؟ میگوید من میخواهم در اولین غزوه که مسلمین بر علیه کفار و در برابر کفار صف کشیدن، این غزوه را از دست ندهم و این جهاد را از دست ندهم، من میجنگم. رسول خدا به عثمان میگوید ای عثمان تو در خانه بمان که پرستار همسرت باشی، نزد همسرت کسی نیست، نزد دختر من کسی نیست. حضرت عثمان میگوید یا رسول الله چگونه من در خانه بمانم در حالی که اصحابت همش میروند به بدر در رکاب تو میجنگن، من در خانه بمانم؟ رسول خدا میفرماید صلی الله علیه و سلم ای عثمان نگران نباش، الله همون اجر را که برای مجاهدین در راه خدا نصیب میگرداند برای تو هم نصیب میگرداند. رسول خدا میرود ولی عثمان چشمانش پر از اشک است، در کنار همسر خود در مدینه میماند. فدای تو شوم یا رسول الله. پیامبر درد دخترش، مریضی دخترش، حالت کمای دخترش رسول خدا را من نمی کند از جهاد در راه خدا. وقتی حرکت می کند در غزوه بدر، بعد از اینکه جنگ به پایان می رسد، رسول خدا صلی الله علیه و سلم نزدیکای مدینه می آید تا هنوز وارد مدینه نشده که دختر رسول خدا از دنیا می رود، رقیه از دنیا می رود. بعد از این که می آید رسول الله صلی الله علیه و سلم عثمان را صدا می زند. عثمان می آید عرض می کند ای عثمان این سهم غنایمی که از بدر گرفتیم برای تو هم یک سهم درست کردیم، چون اجر تو، پاداش تو به پیشگاه پروردگار محفوظ است و این غنایمی که هم سهم تو میرسد برای تو آماده است. ولی رسول خدا میبیند که اندوه عثمان دور نشده، همسر خود را از دست داده. اون همسرم چی کسی است؟ دختر محبوب ما رسول الله صلی الله علیه و سلم. رسول الله صلی الله علیه و سلم با عثمان میگوید ای عثمان همین که من نزدیک مدینه شدم امین وحی آمد، جبریل امین آمد و از محضر پروردگارم پیام آورد. عرض میکند یا رسول الله چه پیام؟ رسول معظم اسلام به عثمان نگاه میکند ای عثمان الله جل مجده نکاح تو را با دختر دیگر من با آسمان ها بسته کرده. چند تا مردان هستن زنان هستن که نکاحشان در زمین بسته نشده، الله بسته کرده است.
یک از اونها عثمان است. ای عثمان، نکای تو را الله جل مجدود در آسمان ها بسته کرده. دختر دیگر من فدای تو، دختر دیگر من به همسری تو در می آید. مدت نمی گذرد که دختر دوم رسول خدا صلی الله علیه و سلم هم از دنیا می رود. همسر دوم عثمان. به خدا قسم، حافظ ابن عساکر می فرماید که رسول خدا فرمود اگر 40 دانه دختر می داشتم، یکی پای هم می مردن، با حضرت عثمان داده می رفتم. این شخصیت را باید شناخت. این کی هست؟ این مردی است که رسول معظم اسلام صلی الله علیه و سلم وقت غزوه تبوک اتفاق می افتد، جیش العسره، غزوه‌ای که بسیار در زمان سخت اتفاق افتاد، غزوه‌ای که رسول خدا صلی الله علیه و سلم با رومیان می جنگید، ولی اوضاع مسلمین خراب است. مسلمان ها چیزی ندارن. مسلمان ها مثل همین روزی که ملت افغان فقیر هستند، حکومت افغان فقیر هست، اون زمان هم حکومت مسلمین فقیر بودن، مسلمان ها فقیر بودن. رسول الله صلی الله علیه و سلم تشریف می آورد، هوا هم خیلی گرم است، هوا خیلی گرم است. سرزمین روم، لشکر روم ابرقدرت اون روز زمان بود. رسول صلی الله علیه و سلم سر منبر بالا می شود، درباره جهاد و فضائل جهاد صحبت می کند. بعد به اصحابش می گوید ای اصحاب من، مجاهدین اسلام چیز ندارن، در جهاد می روند، شما کمک کنین برای مجاهدین. رسول خدا حضرت بلال می گوید پیامبر در صفها نگاه می کرد، بلا تشبیه همین قسمی که من نگاه می کنم، در صفها نگاه می کرد. همین که چشم رسول خدا آمد به طرف حضرت عثمان، حضرت عثمان از جای خود پرید و بلند شد، گفت یا رسول الله، 100 تا شتر با تمام ضروریاتش در راه خدا بخشیدم. باز رسول الله صلی الله علیه و سلم دعای خیر فرمودن، حضرت عثمان در جای خود نشست. باز رسول الله صلی الله علیه و سلم اصحاب را میگفتن که برای مجاهدین اسلام کمک کنین، برای مجاهدین اسلام کمک کنین. در همین لحظه حضرت بلال میگوید رسول خدا به صفها چشمش مبارک میدید، کسی بلند نشد، باز چشم رسول خدا به عثمان افتاد. عثمان دوباره از جای خود بلند شد، گفت یا رسول الله، 100 تا شتر دیگر در راه خدا بخشیدم. رسول الله صلی الله علیه و سلم خیلی خوشحال شد، جمال محبوب ما درخشید. ولی باز اصحاب خود را تیز میکرد که صدقه بدهین، انفاق بکنین در راه خدا. حضرت بلال میگوید مرتبه سوم رسول خدا در صفها نگاه میکرد تا چشمش و عثمان افتاد. مرحله سوم عثمان از جای خود بلند شد، گفت یا رسول الله، فدایت شوم، 100 تا شتر دیگر در راه خدا بخشیدم. حرکت کرد، مجلس تمام شد و حرکت کرد. حضرت عثمان هنوز خبر شد که رسول خدا چنده می کند، هنوز خبر شد که مجاهدین اسلام چیز ندارن. حضرت عثمان کی هست؟ محبوب رسول الله صلی الله علیه و سلم. عثمان کی هست که رسول خدا از اون حیا می کند، حرکت می کند؟ حافظ ابن کثیر در البدایه و النهایه می فرماید 10,000 دینار بر می دارد، 10,000 دینار بر می دارد، می آید به محضر حضرت رسول خدا در طبق اخلاص و پیشگاه رسول خدا می اندازد یا رسول الله، این 10,000 دینار هم برای مجاهدین اسلام. در این هنگام صحابه می گویند دیدم که رسول خدا دست خود را بین پولهای حضرت عثمان برده بود، پولها را بالا بالا می انداخت. بعد می فرمود ما یضر عثمان ما فعل بعد هذا اليوم. عثمان هر کاری که می کند بکند، عثمان را جنت واجب شد. حافظ ابو نعیم اصفهانی می فرماید آن کسی که 2 مرتبه جنت را در دنیا خریده اون عثمان است. 2 مرتبه جنت را در دنیا خریده آن عثمان است. ای عثمان فدایت شوم،
تو کجا هستی که امروز ملت افغان تو را دور دارن؟ ای عثمان تو امروز کجا هستی که ما همه چیز را داریم ولی عثمان نداریم؟ امروز این ملت عثمان ندارن، این ملت ابوبکر ندارن، این امت عمر ندارن. امروز فقرا انتظار این را میکشن ای عثمان که در خانه اش را تو بزنی. قحطی می آید در مدینه الرسول، قحطی می آید. ای جوانان از این قصه ها حصه باید گرفت، از این قصه ها شجاعت و دل باید پیدا کرد. ای عزیزانی که ثروت دارین، ای عزیزانی که خدا به شما نعمت های زیاد داده، از زندگی عثمان دل باید پیدا کرد، از عثمان باید رنگ گرفت، از عثمان باید محبت آموخت، از عثمان باید ایثار آموخت، از عثمان باید شجاعت و غیرت آموخت. در مدینه الرسول قحطی می شود. آنقدر مسلمان ها فقیر شدن، آنقدر مسلمان ها فقیر شدن که از دست گرسنگی نمی توانند از خانه خود بیرون شوند. در زمان خلافت صدیق اکبر رضی الله تعالی عنه یک روز الهام می شود به قلب صدیق اکبر، بیرون می شود، فقرای مدینه را صدا می زنند که کل جمع شوید. فقرای مدینه جمع می شوند. حضرت صدیق اکبر پشت بام بلند می شود، همه فقرای مدینه جمع شده و فقرای مدینه می گوید ای فقرا، ای مسلمین، نگران نباشین، تا آخر امروز پروردگار عالم شما را از فقر و بیچارگی نجات می دهد. ای مسلمین، من هم به عنوان یک بنده حقیر، یک بنده گناهگار، یک بنده عاصی برای شما میگویم ای فقرای افغانستان، ای مسلمین افغانستان، ای یتیمهای افغانستان، ای بیوه زنان افغانستان، ان قریب است که در رحمت خدا باز شود، نگران نباشید. وقت صدیق اکبر این صدا را میزند، ناگهان میبینند که خاکبات در اطراف مدینه میپیچد. مردم حیران میمانند که چی شده، چه اتفاق افتاده است. میگویند 1000 شتر بار گندم از سرزمین شام آمده است. تجار مدینه همه حرکت میکنند که نرخ پایین بگیرن، بالا بفروشن. حرکت میکنن، میآیند در اطراف مدینه نزدیک همین کاروان. میگویند کاروان مال کیست؟ میگویند مال عثمان است. فدای تو شوم ای عثمان، کاش امروز تو میبودی. میگی این کاروان عثمان است. تجار میآیند میگویند ای عثمان، ما به 10 درهم 2 درهم به تو فایده میدهیم، این کاروان را به ما بده. حضرت عثمان میگوید کسی هست از این بیشتر میخرد. تجار پیشنهاد میکنند ما به هر 10 درهم 3 درهم به تو فایده میدهیم. حضرت عثمان میفرماید کسی هست از این بیشتر میخرد. میگویند ما به هر 10 درهم 15 درهم به تو فایده میدهیم، 5 درهم به تو فایده میدهیم. عثمان میگوید کسی هست از این بیشتر میخرد. میگویند چه کسی است؟ تمام تجار مدینه که ما هستیم، امکان ندارد. عثمان میگوید کسی هست که به 1 درهم 10 درهم فایده میدهد. تجار مدینه میگوید محال است، کسی نیست در میان ما که به 1 درهم 10 درهم فایده بدهد. عثمان صدا میزند ای مسلمین آگاه باشید، من 1000 شتر را به خدا فروختم، من 1000 شتر را در راه خدا انفاق میکنم، به کل مدینه این گندم را توزیع میکند. حضرت عبدالله ابن عباس میفرماید همین شب من رفتم به خواب. در عالم خواب کی را میبیند؟ اون کسی که ما آرزویش را داریم، اون کسی که زنان مادران تماس میکشند به من که جناب مولانا چی کار کنیم که رسول خدا را به خواب ببینیم. جوانان هستن تماس میکشند چی کار کنیم که رسول خدا را به خواب ببینیم. عبدالله ابن عباس چند سال شده که رسول خدا را گم کردند، پیامبر از دنیا رفته است. حضرت عبدالله ابن عباس
رسول خدا را در خواب می‌بیند که سر اسب تیز رو سوار هست، از اسب را می‌تازد. حضرت عبدالله صدا می‌زند یا رسول الله، یک چند لحظه توقف بکنیم که دنبال جمال شما دق شده. چند سال است که از میان ما رفتیم، من دنبال جمال زیبای شما دق شدم، مقدار شما را ببینم. رسول خدا میفرماید من عجله دارم. یا رسول الله کجا میروی؟ یا رسول الله کجا میروی؟ عرض میکند پروردگارم در جنت الفردوس عروسی برگزار کرده است. یا رسول الله عروسی در جنت الفردوس، عروسی کی هست؟ رسول خدا میفرماید حور از حورهای زیبای جنت الفردوس را امروز پروردگار به نکاح حضرت عثمان در آورد و مرا به عروسی اون در جنت الفردوس خبر کرده است. ای بندگان نیک خدا، عثمان مفت به اینجا نرسید. عثمان زحمت کشید، عثمان گریه کرد. وقت سر قبر استاد میشد، مشکات در باب عذاب القبر می آورد که حضرت عثمان رضی الله تعالی عنه وقت سر قبر استاد میشد، ریش مبارکش از آب دیدش تر میشد. برش گفتن چرا اینقدر گریه میکنی؟ گفت من از محبوب خود رسول الله صلی الله علیه و سلم شنیدم که قبر اولین منزل از منزلگاه آخرت است. هر کسی که در داخل قبر کامیاب شد روز قیامت کامیاب می شود. بیاییم که یک عذر بکنیم. ای پروردگار عالم، ای خالق جهانیان، ای رحمان الرحیم، ای کریم، این بندگانت از راه دور آمدن. یا الله، بعضشان از کابل، بعضشان از تخار، بعضشان از کندوز، بعضشان از فاریاب، از تمام این ولایات پروردگار و این محفل ما در این جمع ما حضور دارند. پروردگار عالم، گرچه ما بندگی درست نکردیم، گرچه کل ما آلوده هستیم، خدایا خانه قبر ما را منور از نور بگردان. یا الله، ما مونس نداریم، مونس ما در خانه قبر تو خودت شوی. عزیزان من، عثمان ذوالنورین رضی الله تعالی عنه کان یصوم الدهر، البدایه و النهایه. حافظ ابن کثیر دمشقی میگه حضرت عثمان تمام روزها روزه بود، تمام روزها روزه بود. وقت گرد خانه حضرت عثمان را محاصره میکنن، همین مظلوم شهید را، همین شهید قرآن را وقت گرد خانهش محاصره میشود، 40 شبانه روز اطراف خانه حضرت عثمان را منافقین محاصره میکنن. حضرت عثمان آب ندارد، تلاش میکنن که به حضرت عثمان آب برسانند، ولی ممانعت میکنن. عثمان تشنه هست. در همین اثنا زنش سر خود را از دروازه بیرون میکند، صدا میزند ای مردم، چگونه شما نمیگذارید به حضرت عثمان آب بیاید، در حالی که این مرد است. فوالله لقد کان یحیی اللیل بالقرآن فی رکعت. ای مردم، این عثمان کسی است که در تمام شبها کل قرآن را در یک رکعت ختم میکند. چگونه شما نمیگذارید به حضرت عثمان آب بیاید؟ 40 شبانه روز خانه حضرت عثمان محاصره بود. این به سختی آمدن به اینجا رسیدن. ام حسبتم ان تدخلوا الجنة ولما یأتکم مثل الذین خلو من قبلکم؟ آیا گمان میکنین شما که به جنت داخل شوین و به شما نیاید و نرسد آن حالات و آن وقایعی که به امتهای پیشین رسیده بود؟ عزیزان من، جنت رفتن سخت است. کم زحمت کار دارد، کم گریه کار دارد، کم دل کار دارد، کم شجاعت میخواهد، کم ایثار میخواهد، کم فداکاری میخواهد. مفت و مجانی جنت به ما نمیرسد. باید مثل عثمان سخی بود، باید مثل عثمان حیا داشت، باید مثل عثمان شبها را برای عبادت پروردگار صرف کرد. مفت
جنت به ما نمیرسد. اما اگر از خدا کمک خواستیم الله کمک ما میکنه. همون قسمی که به حضرت عثمان کمک کرده بود. این مرد کسی بود که نه در زمان جاهلیت زنا کرده بود نه بعد از اسلام. این مرد کسی بود که نه در زمان جاهلیت شراب نوشیده بود نه بعد از اینکه مسلمان شد. در زمان جاهلیت شراب مثل آب نوشیده میشد، ولی حضرت عثمان در زمان جاهلیت هم شراب ننوشیده. علما میگویند حضرت عثمان حتی در زمان جاهلیت هم به بت سرخم نکرده و سجده نکرده است. این شخصیت روز از روزها رسول الله صلی الله علیه و سلم در یک باغ از باغهای مدینه تشریف داشتند. حضرت ابو موسی اشعری را دربان مقرر کرده بودند. بعد از لحظات دیدن که در زده می شود. رسول الله صلی الله علیه و سلم به ابو موسی اشعری فرمود بگو کی هست؟ گفتن یا رسول الله ابوبکر صدیق است. گفت برش بگو که جنت برای تو واجب شده است، بشارت جنت برایش بده. حضرت ابوبکر صدیق داخل شد. بعد از لحظات باز دروازه زده شد. پرسیدن چه کسی؟ گفتن عمر فاروق است. فرمود به عمر فاروق بشارت جنت بدهیم که از عشره مبشره است. بعد از این حضرت عثمان داخل می شود. پرسان کرد رسول خدا چه کسی است؟ گفت عثمان ذی النورین است. گفتن به عثمان هم بشارت جنت بده و هم برایش بگو که بلاها و رنجها و مصیبتها به سرش می آید. وقت عثمان داخل می شود بعد می گوید توکل به پروردگار عالم می کنم، الله به من صبر نصیب بگرداند، الله به من صبر نصیب بگرداند. چاه به نام چاه رومه یا رومه در مدینه بود. از یک یهودی آب خود را میفروخت به سر مسلمان ها. رسول الله صلی الله علیه و سلم یک روز اعلان فرمود چه کسی چاه رومه را میخرد برای مسلمان ها وقت میکند من بشارت جنت به او بدهم. حضرت عثمان خبر شد، دوان دوان آمد به محضر رسول خدا صلی الله علیه و سلم. یا رسول الله من میخرم. رفت چاه رومه را خرید، آمد برای مسلمین وقف کرد. این عثمان است. رسول الله صلی الله علیه و سلم در غزوه احد سر کوی احد بالا شدند. حدیث امام بخاری است. سر کوی احد بالا شدند. یک بار کوی احد لرزه کرد. رسول خدا فرمود اثبت احد، ای کوی احد ثابت باش، تکان نخور، فانما علیک نبی و صدیق و شهیدان. تکان نخور که بالای سر تو پیامبر از پیامبران الهی استاده است. ای احد تکان نخور که به سر تو صدیق اکبر استاده است. ای احد تکان نخور که به سر تو عمر شهید و عثمان شهید استاده است. هنوز عثمان شهید نشده است. هنوز عثمان شهید نشده. وقت محاصره میکنن اطراف خانه اش را، روز چلم که 18 ذوالحجه است در روز جمعه، همین شب حضرت عثمان در خواب میبیند صدیق اکبر را و حضرت عمر را، هر دو از دنیا رفتن. به خواب میبینند و حضرت عثمان میگوید ای عثمان امروز روزه باشی که افطار را به نزد ما میکنی. امروز روزه باشی که افطار را به نزد ما میکنی. حضرت عثمان همیشه روزها روزه بود. همین روز هم آب نداشتن، روزه بود. حضرت عثمان به زبان تشنه، به حلق تشنه روزه گرفته بود. قرآن را پیش روی خود باز کرده بود. در یک از آیه های قرآن تلاوت میکرد از سوره بقره که در همین هنگام مرد وارد خانه حضرت عثمان میشود، از پشت خانه وارد میشوند. مرد وارد خانه حضرت عثمان میشود، میآید حضرت عثمان را میخواواند و ریش حضرت عثمان را میبرد محکم به دستش. حضرت عثمان برایش میگوید تو خود مسلمان هستی، اگر به این حالت پدرت تو را میدید به تو چه میگفت؟ وقتی این سخن را میشنود ریش عثمان را رها میکند و از خجالتگی از خانه بیرون میشود. کس دیگر وارد خانه میشود که از سرزمین شام است، شمشیر به دست خود دارد. حضرت عثمان سر قرآن است که در همین لحظه به حضرت عثمان حمله می کند و شمشیر محکم به شانه چپ حضرت عثمان می زند. به شانه چپ حضرت عثمان شمشیر می خورد. قطرات خون حضرت عثمان
در یک از آیه های قرآن می چکد فسیکفیکهم الله وهو السمیع العلیم فسیکفیکهم الله وهو السمیع العلیم. وقتی این قطره خون به سر آیه قرآن می چکد در همین اثنا عثمان صدایی می زند، درد می کشد چون شمشیر به شانه چپش خورده. همسرش از خانه دیگر می دود، خود را به سر حضرت عثمان می اندازد. همسر دیگرش می آید، خود را به سر حضرت عثمان می اندازد. در همین اثنا این مرد ظالم حرکت می کند، شمشیر را می خواهد که به جیگر حضرت عثمان داخل بکند. صدا می زند که من گوش و بینی عثمان را می برم، گوش بینی عثمان را می برم. وقت شمشیر را داخل می کند، نائله همسر حضرت عثمان دست خود را دراز می کند، نوک شمشیر را می گیرد و این مرد ظالم وقت شمشیر را می کشد، پنجه های نائله هر 4 پنجه به زمین می افتد، ولی این عثمان را درد نمی دهد. در همین اثنا عثمان متوجه می شود که چادر نائله از سرش افتاده است، لباس نائله پاره شده از پشت سر، کمر نائله معلوم می شود. عثمان می گوید ای نائله سرت را بپوشان. اگر عثمان تکه تکه شود معنای ندارد، ولی نمی خواهم نامحرمه به تو نگاه کند. ای جوان، غیرت را از عثمان باید آموخت. ای پدر بزرگوار، غیرت را از عثمان باید آموخت. من گفتم از این قصه ها حصه باید گرفت، ولی امروز جوان می‌بیند که خواهرش حجاب ندارد. شمشیر کسی این جوان را نزده. خواهرش را می‌بیند که سنت نبی مکرم ما را زیر پا کرده. خواهرش را می‌بیند که حجاب الله را زیر پا کرده است، ولی تکان نمیخورد. پدر می‌بیند که دختر حجاب ندارد، شوهر می‌بیند که زن حجاب ندارد، ولی کجاست این شجاعت عثمان؟ کجاست این غیرت عثمان؟ ای پروردگار این غیرت را نصیب ما هم بگردان. عزیزان من نمیگویم که ما مردان صالح هستیم از ما شروع که یک عاصی و گناهگار و رسیا هست و با کل ما شما گناه کرد. هیچ کدام ما پاک نیستیم. حالت مثل اینی داستان هست. این داستان را خوب گوش کنید. برای خود تکان داده این داستان، گرچه ربط به حضرت عثمان ندارد ولی حالت ما را خوب ترسیم میکند. عارف از اولیای الهی وارد شهر می شود، می آید میدان شهر، می بیند بچه های زیاد خردسال گرد هم جمع شدن، با هم بازی دارن، با هم شوخی دارن. وقتی این عارف می آید وارد شهر، می بیند بچه ها شوخی دارن، بازی دارن، می گوید اینجا حکمت هست. عرفا بصیرت دارن، عرفا بینایی درون دارن، چشم سر را همه دارن. چشم سر با جمله حیوان همدم است. این چشم حیوانات هم دارن، این چشم کفار هم دارن، این چشم منافقین هم دارن، این چشم فاسقین هم دارن، ولی صالحین و بندگان نیک یک چشم بنام چشم دل دارن. گفت در اینجا حکمت هست. بعد از لحظات نشست انتظار میکشید چه اتفاق میافتد. نظاره میکرد تا غروب آفتاب. شیخ فریدالدین عطار اینو در تذکرة الاولیا میآورد، حالت ما را ترسیم میکند. تا غروب آفتاب تماشا میکرد. بچه ها شب شد، تاریک شد، همه رفتن خانه خودشان، ولی یک تفلک رفت پشت درش. دروازه را زد، چند بار زد. مادرش پشت در آمد، گفت تو را امشب به خانه را نمیدهم، امشب به تو اجازه نیست، به خانه را نمیدهم. تفلک پشت در گریه میکرد، مادر جان در را باز کن. مادر میگفت چقدر من لباس به تو بشویم، من چقدر لباس تو را بشویم، من چقدر لباس تو را بدوزم. هر روز تو لباس پاره میکنی، هر روز تو لباس را نجس میکنی، من چقدر لباس بشویم.
به خدا قسم امروز الله آنقدر گناه کردیم که الله صدا میزند بندم چقدر بشویم تو را، چقدر تو بی وفا هستی، بار بار تو را شستم ولی باز خود را آلوده کردی، بار بار تو را شستم باز خدا گنده کردی، بار بار ایمانت را دوختم باز فارش کردی. این حالت ما را خوب ترسیم میکنه. مادر میگفت در را باز نمیکنم، چقدر لباس تو را بشویم، من چقدر لباس تو را بدوزم. این طفلک اینقدر ناله کرد. این عارف میگوید من حرکت کردم آمدم پشت در، به مادرش گفتم که در را زدم، صدا زدم مادر جان من یکی از علما هستم، در را باز کنیم. مادر دویده آمد در را باز کرد. گفتم مادر جان همین شب به خاطر شفاعت خواهی من، به خاطری که من شفاعتش میکنم همین شب به خانه بگذار این را. گفت دیگر نمیکنی؟ گفت نه دیگر نمیکنم. گفت طفلک رفت داخل خانه، من رفتم. شب در جای تیر کردن، ولی اینها میخواهند بندگی بیاموزند، اینها میخواهند محبت خدا را پیدا کنند، اینها میآیند میبینند که خدای کریم و مهربان چقدر مهربان است. مهربانی مادر را ببین عزیز من، مهربانی پدر را ببین، پس خودت مقایسه بکن ارحم الراحمین را. اون کسی که این محبت را به سینه مادر مانده، اون کسی که این محبت را به سینه پدر انداخته است، فردا این مرد عارف می آید در میدان شهر، می بیند که جوان این طفل خردسال از خانه بیرون می شود، با مادر خود چیز می برد، بعد از این که چیز برد می آید در میدان باز شروع می کند به بازی و شوخی. آنقدر بازی و شوخی می کند که باز هم غروب آفتاب می شود. خب مصروف شوخی است طفل است دیگه. باز می بیند که غروب آفتاب می شود. بعد از غروب آفتاب یک بار این طفلک این عارف نگاه میکند، میگی طفلک با غصه و ترس به در مادر نگاه دارد که در باز میشود یا نمیشود. حالت ما هست، خدا حالت ما هست. این طفل خردسال با غصه و ترس به در مادر نگاه می کند. به رفیقی که در پهلویش است اسمش محمد است، برش میگه محمد جان امشب منو به خانه خودتان نمیبری؟ محمد میگوید مرا بزور پدرم قبول داره، تو رو چگونه به خانه خود ببرم؟ طفلک دیگر در این گوشه استاده است، حسین نام دارد، برش میگه حسین جان مرا به خانه تان نمیبری؟ میگه که تو رو به خانه ببرم مادرم مرا میکشه. میگه طفلک میبینم این عارف میگه از دور تماشا دارم، اینجا درس عشق هست، اینجا درس محبت است. میگه طفلک میبینم که نزدیکتر میشود به در مادر، دروازه رو میزند مادر جان در باز کن. ای جوانانی که بارها از خدا دور بودیم، بارها نافرمانی کردیم، بارها بی‌نمازی کردیم، بارها گناه و معصیت انجام دادیم، فکر میکنیم او در را باز نمیکنه.
ولی داستان رو ببین، پس مقایسه بکن که ارحم الراحمین است. نگه در میزد، مادرش میگفت نه امشب در این خانه جا نداری. بعد از لحظاتی که فریاد و ناله کرد دید که در باز نمی شود. این عارف میگوید شب تاریک شده ولی من متوجه حضرت حق سبحانه و تعالی هستم. من محبت او را میبینم. شب تاریک شده، دیدم که تفلک آمد شکمش در زمین هموار کرد، صورتش هم به زمین خوابانید. یک بار متوجه شدم که مادر سر بام بالا شده، تفلک خود را تماشا دارد. او از بالا گریه می کند به حال طفلش، طفل گریه می کند از پایین برای مادرش، ناله می کند، گریه می کند. بعد از اینکه این حالت را مادر می بیند تحمل نمی کند، دویده از بام پایین می شود، در را باز می کند، می گوید عزیز جانم بیا در بغلم. این طفل در آغوش مادر می رود. عزیز من، وقتی از خدا دور شدی، وقتی گناه کردی، وقتی سخت‌ترین جرم مرتکب شدی و خیانت کردی، برو سرت را به زمین بگذار. الله این حالت را تحمل نمی‌تواند. الله این حالت را تحمل نمی‌تواند. تو را در آغوش خود می‌گیرد و تو را پاک می‌کند. من بنده عاصیم، رضای تو کجاست؟ تاریک دلم، نور و صفای تو کجاست؟ ما را تو بهشت اگر به طاعت بخشی، این بیع بود، لطف و عطای تو کجاست؟ خداوندا تو آنی که حال دل نالان دانی، احوال دل شکسته بالان دانی. گر خوانمت از سینه سوزان شنوی، وردم نزنم زبان لالان دانی. الله اکبر. دروازه باز می شود. مادر طفل خود را در آغوش می کشد. طفلک به مادر می گوید مادر جان، من امشب یک چیز را فهمیدم که پیش از این نمی فهمیدم. من امشب یک چیز را فهمیدم که پیش از این نمی فهمیدم. مادر میگوید چی را فهمیدی؟ میگه مادر جان، اگر دیگر دیر به خانه آمدم به من نان نده، مرا شلاق بزن، مرا از غذا محروم بکن، ولی مادر جان درت را بسته نکن، درت را بسته نکن، که من فهمیدم غیر از در مادر دیگر در ندارم. یا الله، اگر ما گناه میکنیم مصیبت به ما میآوری بیاور، ولی درت را بروی ما بسته نکن که ما دیگر در نداریم. خدایا فقط در تو هست که بروی ما باز است. این حالت ما هست. ولی از این قصه چه حصه گرفتی دوست من، عزیز من، برادر من، گل من، پدر بزرگوار؟
برادر جوان، از این قصه چه حصه گرفتی؟ این قصه حصه ای که دارد همین است که هر چقدر گناه کردی ناامید نشو. هر چقدر گناه کردی سرت را به آستانه اش بگذار، سرت را به خاک بگذار، او آغوش رحمت خود را باز میکند. هر گناه کردی نگو چی گناه کردی، فقط بگو خدایا اشتباه کردم، پروردگارا خطا کردم. همین را بگو. این قصه این را به ما میرساند. ای خواهری که آواز مرا میشنوی، ای مادر گرامی که آواز مرا میشنوی، هر چقدر گناه کردی ناامید نشو. عثمان غنی رضی الله تعالی عنه، این برکت ذکر صالحین است، این برکت سیرت عثمان غنی است. این قطرات اشک شما خیلی ارزش داره، خیلی ارزش داره. لا یلیج النار من بکا من خشیت الله. آتش جهنم داخل نمی شود آن انسان، آن چشم که برای الله اشک بریزاند. تا نگرید ابر کی خندد چمن، تا نگرید طفل کی نوشد لبن. طفل یک روزه همه داند طریق که بگرید تا رسد دایه شفیق. تو نمیدانی که دایه دایگان کی دهد بگرید شیرت رایگان. قول فلیبکو کثیرا گوش دار تا بگرید فضل رب کردگار. او چشم پر از اشک خیلی زیاد دوست داره، او چشم پر از اشک خیلی زیاد دوست داره. حال دوزانو بیشه نیکولتان. موضوع صحبت از رحمت الله ناامید مباش. یک بار بگوین الله اکبر. ای عزیزی که همیشه گناهانت رنجت میده، پیش وجدان خود خجالتی و به فکر هستی که آیا خدا مرا میبخشه یا نمیبخشه. این موضوع امروز گوش بکن. ای عزیزی که تا امروز نماز نخوانده بودی، امروز میخواهی توبه کنی. این موضوع را خوب گوش بکن که دلت پر از رحمت شود و دعا بکن که ای خدا مرا از خانه خود امروز قسمی بیرون بگردان که ذره گناه در وجود من باقی نماند. این گونه از خدا بخواه. دوستان من، شیرین‌ترین موضوع همین است، عزیزترین موضوع همین است. وقتی از رحمت صحبت میکنی دل آدم تبخیر میکنه. دوست داره آدم که خوب گریه کنه. گریه کن تا که خندان شوی. وقت آیه از آیه های قرآن نازل می شود، آیه 156 از سوره اعراف است. بسم الله الرحمن الرحیم ورحمتی وسعت كل شيء فسأكتبها للذين يتقون ويؤتون الزكاة والذين هم بآياتنا يؤمنون. وقتی آیه نازل شد، رئیس المفسرین حضرت عبدالله ابن عباس رضی الله تعالی عنه می فرماید که ابلیس وقتی این آیه را شنید خوشحال شد. ابلیس شیطان وقتی این آیه را شنید خوشحال شد. گفت که
پروردگار عالم مرا هم مورد رحمت خود قرار میدهد. ابلیس وقتی این آیه را شنید خوشحال شد، گفت مرا هم خدا میبخشد. چرا؟ در این آیه الله میفرماید و رحمتی وسعت کل شیء، رحمت من همه اشیای عالم را شامل می شود، همه مخلوقات را در بر می گیرد. شیطان گفت من هم یک شیء از اشیا هستم. یهود و نصارا وقتی این آیه را شنیدن خوشحال شدند، گفتن ما را هم رحمت پروردگار عالم شامل می شود. ولی جز بعدی آیه که نازل شد شیطان ناامید شد. خداوند ناامیدش بگردانه. او بعدیش چی است؟ فسأكتبها للذین یتقون ويؤتون الزكاة والذین هم بآیاتنا یؤمنون. الله میگه این رحمت واجب کردیم. عزیزای من خوب گوش کنیم، این رحمت واجب کردیم برای پرهیزگاران، برای متقیان، برای توبه کنندگان، برای دهندگان زکات، برای آنانی که به آیات ما ایمان آوردند. وقت شیطان شنید ناامید شد، گفت من خب پرهیزگار نیستم، من خب به آیات پروردگار ایمان ندارم. ناامید شد. یهود و نصارا گفتن که ما امیدوار هستیم، چرا ما هم به آیات خدا ایمان داریم، تورات و انجیل است، زکات هم میده، پرهیزگار هم هستیم، ولی الله جل مجدو آیه دیگر نازل میکند که فقط امت محمد باقی میماند. الذين يتبعون الرسول النبي الأمي. فدای شوام محمد صلی الله علیه و سلم. الله چی میگه در این آیه؟ این رحمت برای کسی واجب کردیم که او به پیامبر من، به محبوب من، به نبی من ایمان بیاورد. این رحمت برای کسی است که به محمد صلی الله علیه و سلم ایمان بیاورد و پیروی بکند. بعد یهود و نصارا ناامید شدند. الان فقط امت رسول خدا به رحمت باقی مانده است. عزیز من، دوست گرامی من، جوان دوست داشتنی، پدر بزرگوار، مادر گرامی، این حدیث را گوش کن، چقدر جالب و شیرین است. بیا خود را به رحمت پروردگار آماده کن. حدیث امام بخاری است. رقم حدیث 6000 است. چند است؟ یادش کدامتان نمیره. رقم حدیث 6000. هر وقتی که درد فشارت آورد، هر وقتی که غم فشارت آورد، هر وقتی که تکلیف و رنج فشارت آورد، هر وقتی که مریضی پسرت فشارت آورد، هر وقتی که کوری چشم فشارت آورد، هر وقتی که درد پا و کمرت فشار آورد، هر وقتی که مصیبت ها دروازه های برویت باز شد، حدیث 6000 بخاری را فراموش نکن. فقط بگو خدایا من امید به حدیث 6000 بخاری دارم. پیامبر بزرگوار ما صلی الله علیه و سلم حدیث را از پروردگار عالمش نقل میکنه. الله جل مجدوه می فرماید الله اکبر، الله می فرماید جعل الله الرحمت 100 جزء. من رحمت خود را 100 جز گردانیدم، من رحمت خود را 100 بخش گردانیدم. بسیار عزیزان به من تماس میگیرند که جناب مولوی صاحب اینقدر گناه بزرگ دارم که شرم میآید به شما بگویم، من الله میبخشد. یه حدیث را گوش کن عزیز من، یه حدیث را گوش کن که دلت پر از امید شود و شک در دلت باقی نماند که پروردگار عالم قطعا من و تو را میبخشد. فرمود جعل الله الرحمت 100 جزء.
الله رحمت را 100 بخش گردانیده، 100 جز گردانیده است. فامسک عنده 99 بخشش الله به نزد خود ذخیره کرده است. 99 بخشش الله به نزد خودش ذخیره کرده. و انزل فی الارض جزءا واحدا، الله تمام مخلوقات را خلق کرد، این دنیا را خلق کرد، از 100 جز 1 جزء رحمت را به دنیا فرستاده است. 1 جزء رحمت به دنیا فرستاده شده. به همون 1 جز مادر پسر خود را دوست دارد، به خاطر همون 1 جز پدر پسر خود را دوست دارد، حیوان چوچه خود را دوست دارد، پرنده جوجه خود را دوست دارد. تمام دنیا به همون 1 رحمت منور است. و می فرماید ای محمد صلی الله علیه و سلم 99 جز دیگه برای امت تو در روز قیامت. 99 جز دیگه برای امت تو یا رسول الله در روز قیامت باقی هست به نزد من. این 1 تا جز دنیا را میگیرم، در کنار 99 جز دیگر قرار میدهم، 100 جز را به امت محمد صلی الله علیه و سلم. این خوب کافر داده نمیشه، خوب کافر داده نمیشه. یحیی ابن معاذ رازی وقتی حدیث برش رسید، سر خود به طرف آسمان بلند کرد، گفت خدایا تو که 1 جز فرستادی در این دنیا، به این 1 جز چقدر ما را اکرام کردی، به همین 1 جز ما را مؤمن خلق کردی، به همین 1 جز ما را امت محمد صلی الله علیه و سلم خلق کردی. یا الله 99 جز دیگه ذخیره است. آیا کسی از بندگانت هست که ناامید شوند خدا مرا نمی بخشد؟ کسی هست؟ نه، هیچ کس. به 1 جز این همه رحمت، به 1 جز این همه مهربانی، وقتی که دستت بلند میکنی همون لحظه جوابت میگیری، وقتی گریه میکنی همون لحظه جوابت رو میگیری. فقط بی‌وفایی از طرف الله است یا از طرف موتو؟ ما از خدا گم شده ایم و به جستجو، ما از خدا گم شده ایم و ما را میپاله. ما از خدا گم شده ایم و به جستجو، چو ما نیازمند گرفتار آرزو. گاهی به برگ لاله نویسد پیام خویش، گاهی درون سینه مرغان پیام اوست. پشت ما میگرده الله، دنبال ما الله میگرده. به شرابی میگه بندیم به حلال راضی نشدی که به دنبال حرام هستی. به بینماز میگه از نماز من چی بدی دیدی که نمیخوانی؟ از در رحمت من چی بدی دیدی بنده ام که فرار کردی؟ وقتی از 100 تا جز 1 جزش در دنیا فرستاده، من و تو را اینقدر عزیز کرده. ایمان به ما و تو نصیب گردانید. 1 بار بگو الله اکبر. ایمان به ما و تو نصیب گردانید. ما را امت محبوب ترینش و عزیزترین نبی خود قرار داد و بعدش اعلان کرد ای بشریت بدانین قسمی که پروردگارتان رحمان و رحیم است، همین نبی که به شما فرستادم و ما ارسلناک الا رحمتا للعالمین. این پیامبر من رحمت است برای عالمیان، محمدم برای شما رحمت است صلی الله علیه و سلم. خب پس به هیچ کس یأس و ناامیدی باقی نماند. درون کلگی پر از امید شد که الله جل مجده ما را میبخشد و رحمت از او بی پایان است. یک حدیث می آید، گرچه از لحاظ تکنیکی حدیث کم مشکل داره، ولی به هر صورت داستان عجیب داره این حدیث. مرد در بنی اسرائیل
جبریل امین این خبر را به رسول الله صلی الله علیه و سلم رسانید. یا رسول الله، حدیث را مستدرک حاکم ابو عبدالله حاکم نیسابوری رحمت الله علیه می آورد. مرد در بنی اسرائیل 500 سال عبادت الله کرد. چند سال؟ 500 سال. در کجا عبادت میکرد؟ در میان دریای خدا یک جزیره خشک، یک کوهی که 30 در 30 در حدیث می آید، 30 ارتفاع داشت، 30 تا درازی و عرض داشت. سر همین کوه پروردگار را عبادت میکرد. الله جل مجدو به فضل و کرم و مهربانی و لطف خود یک چشمه از آب شیرین در این کوه که تمام دریا شور بود، یک چشمه شیرین که به اندازه یک انگشت آب از او بیرون میشد و این بنده خدا از او آب شیرین استفاده میکرد. در پایین کوه الله یک درخت از انار رویانید که هر روز یک دانه انار میداد و یک تا انار ثمره هر روز این درخت بود تمام سال. و این انسان پایین میشد، همین عابد از این انار استفاده میکرد، پس میرفت و بالای کوه به عبادت خدا مصروف بود. یک روز از خدا خواست پروردگارا، من که بنده تو هستم، 500 سال عبادت تو کردم، یک لطف در حق من بکن خدایا، مرا در حالت سجده جانم را بگیر، در حالت سجده جانم را بگیر خدایا، همین قسم مرا در حالت سجده حفظ بکن از گزند زمین و آسمان که هیچ چیز به من صدمه نرساند و من همین قسم در حالت سجده باشم تا قیامت برپا شود، تا قیامت برپا شود. اون وقت من در حالت سجده سر خود را بلند کنم. الله جل مجده گفت خوب است بنده. در حالت سجده جانش را گرفت. جبریل امین به رسول خدا عرض کرد یا رسول الله صلی الله علیه و سلم، به من علم این رسیده که روز قیامت همین بنده را خدا به پیشگاه خود حاضر می کند، به پیشگاه خود حاضر می کند. بعد به بنده می گوید بنده ام برو به رحمت من داخل جنت، برو به رحمت من داخل جنت. بنده به الله رو می کند، می گوید خدایا چرا به رحمت تو، چرا به عبادت 500 ساله خودم به جنت نروم؟ من که تو را 500 سال عبادت کردم، باز هم به رحمت تو داخل جنت شوم؟ الله جل مجده به فرشتگان دستور میدهند که ببرین ایره به طرف جهنم. وقتی فرشتگان دست این مرد عابد را میگیرند به طرف جهنم میکشانند، شروع میکند این عابد به گریه و زاری، میگه خدایا به رحمت خودت مرا به جنت ببر. الله میگه نه، اول باید محاسبه شوی، اول باید حساب بدهی. بیا بنده ام نزدیک. وقتی بنده را نزدیک می آورد، الله جل مجده برای بنده میگوید ای بنده ام تو را کی خلق کرد؟ شما با آواز بلند بگویید الله. بنده میگوید خدایا تو. بنده ام به تو کی توفیق 500 سال عبادت داد؟ پروردگارا تو. بنده ام به تو کی چشمه آب شیرین بیرون کرد؟ بنده ام به تو انار را در پایین کوه کی خلق کرد؟ الله. بنده ام وقت تو خواستی در حالت سجده جانت را بگیرم کی این کار را کرد؟ بنده ام این همه سالها و هزاران سال تیر شد، هنوز تو سالمی و تو سالم سر از سجده بلند کردی، این کار را برای تو کی کرد؟ الله. بعد پروردگار به فرشتگان میگه بگیرین نعمت چشمه که یک چشم می دادم، دست به ما و تو داده الله، نه چشم به ما و تو داده. رنگ ها را در دنیا با این چشم خود تشخیص کرده میتونی. این کامره موبایل خوش 80 سال نشده برآمدنش، تو 7000 سال یا بیشتر خدا کامره و بشریت ارزانی کرده که تمام رنگ‌های دنیا را زیبا می‌بیند. هر رنگ مثل خودش،
هزاران رنگ با این چشم تشخیص میدهی. گفت بگیرین نعمت چشم را در یک کفه ترازی بگذارین و 500 سال عبادت ازیر در کفه دیگرش. 500 سال عبادت را میآورند در یک کفه ترازی میگذارند و نعمت چشم را و کفه دیگر 500 سال عبادت را یک چشم بالا میکند. بعد بنده با سر شکسته و عاجزی خدایا برحمت خودت مرا به جنت ببر. الله میگوید بنده ام اگر رحمت من نباشد که شما چیز نیستین. رسول خدا صلی الله علیه و سلم را پرسان کرد اصحاب یا رسول الله آیا با عمل خود و با دعوت و تبلیغ و رسالت و نبوت خود به جنت می رویم؟ رسول الله صلی الله علیه و سلم فرمود نه، به رحمت پروردگارم. من از شما پرسان میکنم اگر خدا رحمتش را ذره و لحظه از من و تو بگیرد آیا نابود نمیشه من و تو؟ اگر لحظه پروردگار رحمت خود را بگیرد از مسلمان، از کافر، از مخلوقات خود، فقیه ابولیث سمرقندی میگوید لحظه اگر رحمت خدا از زمین برداشته شود کل جهان به نابودی کشانیده میشود. رحمت پروردگار است. ولی هرگز یک کلام را نگو. کدام؟ هرگز نگو خدا مرا نمیبخشه و هرگز به کس دیگر هم نگو که خدا تو را نمیبخشه. به 2 رکعت نماز خود غره نشو عزیز من. با ریشی که داری غره نشو، با عمامه‌ای که داری غره نشو، به این که سنت میخوانی، نفل و تهجد میخوانی غره نشو. به هیچ کس نگو که خدا تو را نمیبخشه. چرا اگر کل عالم را الله ببخشه کسی میتواند مانی الله شود؟ پس همیشه به بندگان خدا مهربان باش. اگر دیدی یک کس شراب می نوشه بار بار برش گفتی توبه نکرد در حقش دعا کن خدایا فلانی بنده ات را که امت محمد صلی الله علیه و سلم معروف کرخی رحمت الله علیه را داستانش براتون نگفته بودم. دمون کلیپا هست که روز عید بیرون شد با تمام یارانش و اصحابش، دید که جوانا همه مست هستند، نه به نماز آمدن، مست هستند و یک عده‌ایشان شراب نوشیدن و رقص و پاکوبی مصروف هستند. وقتی این جماعه جوانان را دید معروف کرخی، دوستان و یاران معروف کرخی گفت ای بزرگوار دعا کن که خدا اینها را نابود بگرداند. معروف کرخی سر خود را پایین انداخت، بعد از لحظات سر خود را بلند کرد، دیدن که چشمانش پر از اشک است. رو به طرف قبله ایستاد شد، دستان خود را بلند کرد، گفت ای خدا همه انتظار هستند که معروف کرخی دعای بد میکند در حق این جماعت. دستان خود را بلند کرد، گفت ای خدا همان قسمی که اینها را در دنیا شاد و خوشحال گردانیدی، پروردگارا به اینها توبه نصیب بگردان و در روز قیامت در کنار رسول الله در جنت شادشان بگردان و روز قیامت در کنار رسول الله صلی الله علیه و سلم اینها را خوشحال بگردان. هرگز نگو به کسی که خدا تو را نمیبخشه تو چی میدانی که خدا او را به جای تو قرار بده، تو را به جای او. بسیاری ها بودن که غرور کردن به 2 رکعت نماز، با 1 شب ذکر، با 3 روز تبلیغ، غره شدن، غرور کردن به دعوت، به تبلیغ، به سخنرانی، به تدریس. الله نعمت را از پیششان گرفته به کس داده که همیشه به اون سخریه میکردن، همیشه سر او ریشخند میزدن و میگفتن فلانی بیدین است. در میان اصحاب پیامبر کسانی نبودن که شراب خورده باشن؟ بودن. تو چقدر جرمت کلان شد به اندازه وحشی ابن حرب جرمت کلان نمیشه. حضرت حمزه را جیگرش را پاره کرد، جیگرش را پاره کرد، شهیدش گردانید. سید الشهدا هست، خیلی جرم کلان است. این قلب رسول صلی الله علیه و سلم را زخم کرد، سید الشهدا را شهید کرد، قلبش را بیرون کرد. ولی وقت وحشی ابن حرب میخواست مسلمان شود، ورقه نوشته کرد به رسول خدا صلی الله علیه و سلم، گفت یا رسول الله. وقتی ورقه از مکه برده شد به مدینه و پیش رسول خدا،
در او ورقه نوشته بود یا رسول الله، من میخواهم مسلمان شدم اما من قتل کردم، من بزرگترین گناه مرتکب شدم، بر علیه شما جنگیدم. آیه از فراز آسمان ها نازل می شود. چه آیه شیرین است، بار بار از علما شما این را شنیدین. به وحشی ابن حرب آیه از آسمان نازل می شود. وحشی می گوید من بت پرستیدم، من شرک کردم، من قتل کردم، من زنا کردم، من شراب نوشیدم. این همه را به پیامبر نوشته کرده بود. یک آیه از آسمان نازل می شود. بسم الله الرحمن الرحیم قل یا عبادی الذین اسرفوا علی انفسهم لا تقنطوا من رحمة الله إن الله يغفر الذنوب جميعا إنه هو الغفور الرحيم. آیه نازل شد ای محمد صلی الله علیه و سلم بگو به بندگان من، بگو به اونهایی که بی‌نمازی کردن، به اونهایی که شراب نوشیدن، به اونهایی که پدر و مادر آزار دادن، به اونهایی که قتل کردن، به اونهایی که قمار زدن، به اونهایی که خیانت کردن، به اونهایی که زنا کردن، به همه‌شان بگو لا تقنطوا من رحمت الله. از رحمت پروردگار ناامید نشید. ان الله یغفر الذنوب جمیعا، الله کل گناهان شما را میبخشد. انه هو الغفور الرحیم. ای جوان، آیا جفاکاری نیست در برابر امت پروردگار نافرمانی؟ آیا بیوفایی نیست در برابر ای تو وفادار و مهربان که سجده نکنی؟ آیا بیوفایی نیست که وقتی میدانی فلانی چیز حرام است در دین ولی باز هم انجامش میدهی؟ آیا بیوفایی نیست؟ شهر ابن حویشب میگوید بعضی ها میگن که خدا غفور است، رحیم است، مهربان است، گناه میکنه. خواهی بنده وقتی تو میدانی خدا غفور است و رحیم است، چرا دیده و دانسته گناه میکنی؟ چرا دیده و دانسته نافرمانی میکنی؟ اگر خطای از دست سرزن نگران نشو، توبه بکن. الله جل مجدود تو را میبخشد و دوستت هم دارد، رهایت نمیکنه. پس بناهن دوستان من، وقتی این آیه نازل می شود رسول خدا در ورقه نوشته کرد، به وحشی ابن حرب روان کرد. وحشی که این را دید گفت اشهد ان لا اله الا الله و اشهد انک رسول الله. پس هر چقدر جرم تو بزرگ است از وحشی ابن حرب نیست. یک سوال دارم از تو عزیز من، با آواز بلند جواب بده. رحمت پروردگار بزرگ است یا گناهان انسانها و جنیات؟ رحمت پروردگارت بزرگ است یا آسمانها؟ رحمت پروردگارت بزرگ است یا دریاها؟ پس چرا ناامید باشیم؟ یک بار با آواز بلند بگوین الله. ناامید از رحمتت نیستیم. وقتی که رحمت و از او از کل گناهان انسانها و جنیات بزرگتر است، چرا جوان ناامید شود که مرا خدا نمیبخشد؟ الله رحمتش از همه بزرگتر است. حدیث بخاری است، رسول الله صلی الله علیه و سلم فرمود ان رحمتی، الله میفرماید ان رحمتی سبقت غضبی، رحمت من سبقت کرده از غضب من، از غضب من رحمت من سبقت کرده است. یک روز پیامبر بزرگوار ما صلی الله علیه و سلم تشریف آوردن در مجلس، از باب بنی شیبه داخل شدن، داخل حرم شدن، دیدن که اصحاب رسول صلی الله علیه و سلم در جای جمع هستند، میخندن. رسول الله صلی الله علیه و سلم این عطا ابن ابی رباح میگوید من از یک از صحابه پیامبر شنیدم که اطلع علینا رسول الله صلی الله علیه و سلم و نحن نضحک،
پیامبر صلی الله علیه و سلم تشریف آوردن، ما میخندیدیم. بعد از اینکه پیامبر تشریف آوردن دیدن که اصحاب میخندن، فرمودن اتضحکون و النار من ورائکم، شما میخندین در حالی که آتش جهنم به پشت سر شما هست، شما میخندین. گفتن لو تعلمون ما اعلم لضحکتم قلیلا ولبکیتم کثیرا. ای اصحاب من، اگر چیزی را که من محمد میدانم شما بدانید، کم میخندین و زیاد گریه میکنید، کم میخندین زیاد گریه میکنید. حتی در روایت دیگر میآید اگر چیزی را من میدانم شما میدانستین، بستر گرم زنان خود را ترک میکردین، پای برهنه به صحرا میرفتین و گریه و زاری سر میدادین. اصحاب رسول صلی الله علیه و سلم میگوید وقتی این کلام را از پیامبر شنیدیم خشک ما زد، همه غمگین شدیم، درون ما پر از غم شد. رسول خدا تشریف بردن، دوباره رفتن، برگشتن و رفتن. چند لحظه و دقیقه نگذشته بود دیدیم که باز جمال نازنین محبوب ما، باز آفتاب تابناک، با چهره مهتاب که شب 14 است دوباره با ما رو آورد. وقتی که نزدیک شد به اصحاب رسول صلی الله علیه و سلم نزدیک شد، همین که نزدیک شد این آیه را خواند: نبئ عبادی انی انا الغفور الرحیم و ان عذابی هو العذاب الالیم. این آیه چی معنا داره؟ آیه همی است ای پیامبر ما، ای محبوب ما رسول الله صلی الله علیه و سلم، بندگان مرا خبر بده که من غفور و رحیم هستم. بندگان مرا خبر بده که من غفور و رحیم هستم. ای اصحاب پیامبر، قلب شما نشکند، الله غفور و رحیم است. پس الله هر بنده را میبخشد، هر گناهی که مرتکب شده، فقط توبه بکند، فقط توبه بکند. عزیز گرامی، دوست بسیار عزیزم، تو خود مسئولیت خود را میدانی. مسئولیت ما بعد از اینکه عبادت خدا بکنیم دعوت دین رسول الله صلی الله علیه و سلم است. بیاین جوانان ما، هر کدامتون یک دعوتگر باشه، هر کدامتون یک دعوتگر باشه. من 20 ساله بودم دعوت شروع کردم، 11 سال است تقریبا من امام هستم. هیچ کس نگوید من نمیتونم. وقتی دانستی که رحمت پروردگار یک بحر بزرگ است که وسعتش زمین و آسمان را هم داخل اون بحر رحمت بیاندازی گم میشوند، اصلا نمیبینی. وقت رحمت پروردگارت بزرگ است، از خدا بخواه پروردگارا مرا خادم دین خود بگردان. یا الله از من کار بگیر، یا الله از من حقیر و بیچاره و دربدر در پیشبرد دین خود کار بگیر. این دعا را بکن. پدر بزرگوار در حق فرزند خود همین دعا را بکن. پس عزیزان من، اکتفا نکنین به یک هفته که از این جمعه به این جمعه بیاین در این مسجد فقط ساعت صحبت بشنوین، بعد بروین بگوین دیگر همه جا را ما فتح کردیم، کلید جنت را گرفتیم. نه، اینجا به خاطر شستن میاییم که خود را بشوییم. ما خود را با رحمت پروردگار شستشو بدیم. جوان من، خود را مصروف پابجی نکن، خود را مصروف لدو نکن، خود را مصروف قلیون نکن، خود را مصروف بازی ها نکن. بهترین بازی این است که در میدان رسالت و در میدان دعوت دین الله سبقت بگیرید. اصحاب پیامبر صلی الله علیه و سلم کل مسابقهشون، قرآن خودش میگه، کل مسابقه اصحاب پیامبر به سوی خیرات بود، به سوی کارهای نیک بود. و یکی دیگر مسابقه میدانن که شکار بکنیم. اول کاری که میکنیم ما از پدر مادر خود دعا طلب بکنیم. علما میگن دعای پدر و مادر در حق فرزندش مثل دعای نبی در حق امت است. یک بار بگوین الله اکبر. قسمی که دعای نبی رد نمیشه، دعای پدر و مادر رد نمیشه. دعای پدر جان مادر جان را بگیر که پدر جان مادر جان به من دعا کن که من دعوتگر دین شوم، سبب عزت تو در دنیا و در آخرت شوم. فقط بدرقه راه خود دعای پدر و مادر.
پیش هر عالم و دوست خدا که رفتی بگو در حق من دعا بکن. چرا رسول الله صلی الله علیه و سلم بعضت عمر میگفت عمر جان از دعایت مرا فراموش نکن. رسول خدا با عمر میگفت عمر جان از دعایت برادرت را که محمد است صلی الله علیه و سلم فراموش نکن. پس دعا طلب کن از هر بزرگه و دعوت دین الله را پیش ببر که رحمتش خیلی وسیع هست. بعضی عزیزانی که مشکل دارن، من هم مریض هستم، بسیار عزیزانی هستن که مریض هستن، گاهی وقت ناامید میشن، گاهی وقت خیلی ناامید میشن که زندگی در کام ما تلخ است. ایره بدانی که هر درد حکمت دارد، هر درد رحمت از رحمتهای پروردگار عالم است. تو زیاد عزیز هستی به نزد پروردگار عالم یا حضرت یونس؟ حضرت یونس پیامبر خداست، داخل شکم ماهی 40 شبانه روز یا 9 شبانه روز یا 7 شبانه روز چه تکلیف هایی را که نکشید. انبیا حضرت ایوب چندین سال به سختترین مرض گرفتار بود و سختی کشید. خود نبی ما صلی الله علیه و سلم حضرت عایشه رضی الله عنها میفرماید در آخرین لحظات زندگی که از این دنیا میرفت تب کرده بود. اینقدر تب شدید بود که یک کاسه آب پیشش برده مانده، یک دستمال را تر میکرد، او را به سر خود میانداخت، چند دقیقه تیر نمیشد دستمال خشک میشد، باز تر میکرد به سر خود میمان، باز دستمال خشک میشد. عبدالله ابن مسعود رضی الله تعالی عنه میفرماید من داخل شدم، همین که دست خود را به پیشانی محبوب خود رسول الله صلی الله علیه و سلم گذاشتم، پیشانی محبوب ما داغ بود. گفتم یا رسول الله 2 برابر ما تب کردین شما؟ گفت بله، ولی اجر من 2 برابر است. پس چقدر درد و رنج و تکلیف و فقر و بیچارگی که آزار داد. بدانی که چند جز رحمت را خدا پیش خود ذخیره کرده؟ 99 جز. یا الله، همیشه بگو یا الله، همون 99 جزه که به نزد تو است من آخرت میخواهم. یک نفر پسته، یک نفر بی قیمته، 10 مرتبه صدا کنی ای فلانی ای فلانی ای فلانی ای فلانی، بعد از 10 مرتبه میگه چی میگی؟ تو که قدر میگه الله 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 و جوابت نمیگه؟ وقتی تو میگه الله جوابت نمیگه؟ وقتی قطرات اشکت سر مریضی بچیت میرزه نمیبینه او؟ وقتی که در جیبت پول نداری، نان بچیت نداره، دخترت شکمش گرسنه است، همسرت لباس نداره، او نمیبینه؟ میبینه، ولی دوست داره پاکت بکنه. او درد و رنج در دنیا میآورد تا در آخرت تو عزیز شوی. گفتم یک کسی به ارزشه که چند مرتبه صدایش بکنی رو دار میگه چی میگی؟ تو خب بار بار او را الله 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 الله، این چی نام شیرین است، بار بار به زبان خود جاری بساز. انشاءالله انشاءالله الله جل مجدود تو را مستغرق رحمت میگردانه. یک مرد در بنی اسرائیل، حدیث بخاری است، 3478 رقم حدیث است. خدا از مال دنیا خیلی برش داده بود، حدیث بخاری است. ای از مال از نعمتهای پروردگار میگرفت، معصیت میکرد، هیچ ذره گناه نبود مگر یک بار او را زده بود. بعد از این که در آخرین رمق زندگی آمد که قرار است از این دنیا میرفت، فرزندای خود جمع کرد، برای فرزندایش گفت فرزندانم من با شما چطور یک پدر بودم؟ فرزندان گفتن پدر جان تو بهترین پدر بودی. گفت فرزندانم من با شما بهترین پدر بودم، اما با الله بهترین بنده نبودم. بسیاری ها هستن در بچه خود موتر میخرن، لباس میخرن، موبایل میخرن، خانه برش درست میکنن، ناز میتن، در آغوششان میگیرن، ولی خودشان از آغوش رحمت خدا فرار میکنن. قسمی که من و تو بچه خود را دوست داریم، 100 برابر من و تو الله من و تو را دوست داره. یک بار بگو الله اکبر.
100 برابر من و تو الله من و تو رو دوست داره. گفت فرزندایم من خب به شما بهترین پدر بودم اما به الله بهترین بنده نبودم. یک وصیت دارم به شما. گفت بفرمایید. گفت فرزندان وقت من مردم، بعد از مرگ من فاذا مت فاحرقونی، وقتی که من مردم مرا آتش بزنید، خوب آتش بزنیم تا خاکستر شد. بعد از اینکه خاکستر مرا بگیریم، روزی که بسیار باد و شمال تون بود، ببریم تمام خاکستر مرا به باد بتیم که باد ببره. که ما بسیار نافرمانی کردیم، خدا مرا پیدا نکنه، خدا مرا به عذاب خود نگیره. بعد از اینکه وفات کرد فرزندایش رفتن جسد پدر را گرفتن، طبق وصیتش آتش زدن، خاکسترش کردن، به باد دادن. حدیث بخاری داستان و قصه نیست، 3478 حدیث رسول الله صلی الله علیه و سلم است. بعدش وقتی که به باد دادن الله جمعش کرد. ففروا الی الله. الله میگه فقط یک راه فرار است، او آغوش من. فاین المفر؟ ای بشریت کجا فرار میکنین؟ از ید قبضه پروردگار هیچ کس نمیتونه جای فرار بکنه، فقط به سوی پروردگار باید فرار بکنی. الله جمعش کرد، برش گفت بندیم چه این کار کردی؟ گفت خدایا از ترس تو، از ترس تو. گفت ترس من؟ برای پروردگار از ترس تو. دیگه چی باعث میشد که من خدا آتش بزنم و بچه ها بگوی مرا آتش بزنن خاکستر شوم؟ ترس تو که مرا پروردگار رو تو پیدا نکنی. الله گفت تو از ما میترسی؟ گفت بسیار. گفت برو به جنت. فتلقاه برحمته. در آخر حدیث میگه الله با رحمت با اون بنده ملاقات کرد. گفت برو بندم به طرف جنت. شاعر اگر عمری گناه کردی مشو نومید از رحمت، تو توبه نامه را بنویس که امضا کردنش با من. اگر کل عمر گناه کردی از رحمت من ناامید نشو، تو فقط توبه نامه را بنویس، من امضایش میکنم. عزیز من امضایش میکنم. یک روز به محضر حضرت رسول صلی الله علیه و سلم محمد عمر سربازی در تبیین الفرقان تفسیرش داستان رو میاره. از امام احمد در کتاب زهد این را نقل میکنه که یک روز جبریل امین آمد به محضر رسول الله صلی الله علیه و سلم. پیامبر در مجلس تشریف داشتن، همه اصحاب نشسته بودن، پیامبر صحبت میکرد. یک مرد در همون گوشه فریاد میزد، گریه میکرد. ای که پیامبر دعوت میداد گریه میکرد. جبریل امین آمد به رسول الله صلی الله علیه و سلم گفت رحمت از دیگر، از رحمت الله ناامید مباش. جبریل امین به رسول الله صلی الله علیه و سلم گفت یا رسول الله ای به خاطر چی گریه میکنه؟ رسول الله صلی الله علیه و سلم فرمود از ترس الله. گفت یا رسول الله اندازه و قدر این اشکایی که از چشم ازی جاری میشه میدانی؟ رسول الله صلی الله علیه و سلم فرمود نه خیر. گفت یا رسول الله صلی الله علیه و سلم اگر یک قطره آب دیده از این بگیرم ببرم به طرف جهنم، به سر جهنم بیاندازم، همه جهنم را خاموش میکند، همه جهنم را خاموش میکند. یک قطره اشک بنده الله این اندازه ارزش دارد که از ترس الله، چون رحمت از دیگر. ابراهیم خلیل که ما در ملتش هستیم، امام الموحدین است. یک روز او مهمان نواز بود، خیلی مهمان ها را دوست داشت. یک وقت گفته بودم اما
صحبت از رحمت الله ناامید مباش. این مثالا را میزنم که تا خوب درونت پر از امید شود و این قصه ها را میکنم به خاطر که قلبت مملو از امید و رحمت شود. مهمان نواز بود. همیشه وقت غذا درست میشد بیرون دروازه میرفت انتظار میکشید که یک مهمان بیاید به همراه ما غذا بخوره. رسالة القشیریه عبدالکریم ابن حوازن قشیری این داستان را میآورد. بیرون شد دید که یک مرد از راه میگذرد، پیرمرد است. برش گفت که ای بنده خدا به همراه من بیا، مهمان من باش، به همراه من غذا بخور. زیاد اصرار کرد. اون مرد برگشت و آمد به حضرت ابراهیم خلیل، به همراه حضرت ابراهیم خلیل شروع میکرد به غذا خوردن. حضرت ابراهیم پرسان کرد که به کدام دین هستی؟ گفت من مجوسی و آتش پرست هستم. من مجوسی و آتش پرست هستم. گفت که دست به نان نزن، اگر مسلمان میشی از نان من بخور و اگر اسلام را قبول نداری بیرون شد. مجوسی دست خود را گرفت و از جای خود بلند شد و حرکت کرد. رفت. الله جل مجده امین وحی جبریل امین را فرستاد. آمد به محضر خلیلش. جبریل امین سلام کرد. ای خلیل الله، پروردگار به تو سلام میرساند، به تو میگوید که تو چگونه بنده ام را از خانه بیرون کردی. من 70 سال است کو در برابر آتش سجده میکند، روزه میدهم به اون. 70 سال است که به اون صحت دادم. 70 سال است که از زمین من استفاده میکند. تو یک بار نتونستی که شکمش سیر کنی؟ وقتی این کلام را حضرت ابراهیم خلیل میشنود، بیرون میشود سراسیمه به کوچه ها دنبال همین مجوسی است تا مجوسی را پیدا میکند. اصرار میکند، معذرت خواهی میکند. مجوسی بر میگردد، میآید سر دسترخوان می نشیند. پیش از این که به غذا شروع کنه مجوسی میگه سوال دارم، تو پیشتر من از خانه بیرون کرده بودی، بعدش اینقدر عذر کردی دوباره من آوردی به خاطر چی؟ حضرت ابراهیم فرمود خدایم مرا توبیخ کرد، به خاطر تو پروردگار مرا توبیخ کرد. گفت خدای تو اینقدر مهربان است؟ اینقدر مهربان است؟ گفت بله پروردگار من این اندازه مهربان است. تعامل الله با بنده شمیست. گفت همون کلمه ای که مرا مسلمان میکنه بگو که من بخواهمش. پس عزیز من، الله این اندازه مهربان است. همین شعر یک خوب گوش کنید، خیلی شیرین است. بازا بازا هر آنچه هستی بازا، گر کافر و گبر و بت پرستی بازا. این درگه ما درگه نومیدی نیست، 100 بار اگر توبه شکستی بازا. غم مخور ای بنده غم خارت منم، این جهان و آن جهان یارت منم. چند روزی هر کجا خواهی برم، بازگشت آخر کارت منم. گر سحرگاهی بنالی زار زار، دوست دار ناله زارت منم. رو به داروخانه لطف منات، رو به داروخانه لطف منات، چون شفای جان بیمارت منم. گر به جنت می روی بی ما مرو، گر به جنت می روی بی ما مرو. چون صفای باغ و بستانت منم. الله اکبر، الله اکبر.
چقدر شیرین است. غم مخور ای بنده، غمخوارت منم. ای الله، ما به در تو آمدیم، پروردگارا با قلب مملو از امید به رحمتت. یا الله، ما را از در خودت امروز قسمی بیرون بگردان که با آب رحمتت ما را پاک کرده باشی. غمخوار ما الله است، الله جانان. یک روز یک جوان بوتل شراب در دستش، شراب نوش بود، شراب می نوشید. مکاشفت قلوب محمد غزالی رحمت الله علیه آورده، شراب می نوشید. بوتل شراب به دستش در کوچه و پس کوچه های مدینه پت و پنهان می گذشت که کسی من را نبیند، که در همین اثنا عمر پیدا شد. خدا وقت تو را به رحمت خود بگیره، وقت الله بخواهد گناه تو را بپوشاند، وقت الله بخواهد به لحظه حالت را از این بر به اون بر می کند. عمر از راه رسید، بوتل شراب به دست جوان، بوتل خود را به زیر بغل خود زد. حضرت عمر از دور تماشا کرد، نزدیک آمد، به جوان گفت هیچ چیز زیر خودت. پیش از اینکه حضرت عمر برسد، این جوان به الله ناله می کند، خدایا این همه کرده، پروردگار این همه خطا و اشتباهی که من کردم، دل شکستگی الله زیاد دوست دارم. من پیش از اینکه داستان بیان کنم یک مثال براتون بگویم. یک ظرف قیمت بها در داخل خانه داری تو. یکی از بزرگای مثال را می گفت، یک ظرف قیمت بها، فرزندت رفته یک روز رو مشکنانه، عتیقه است، قیمت بها، به سختی به دستش آوردی، طفل دو رو مشکنانه، بچه دو رو مشکنانه. بعد پدر از پیشش پرسان میکنه، فرزندم چطور او ظرف را شکستاندی؟ بچه میگه که شکست، دستم خورد شکست. خود چی شد؟ پدر دو تا سیلی به صورت فرزند خود می نوازد، به خاطر که هم شکستانده و هم میگوید خوب کردم. معنیش نیست که خوب کردم شکستاندم. و اگر پدر پرسان بکنه از پسرش که پسرم چرا او را شکستاندی، پسر بگوید اشتباه کردم پدر جان، خطا کردم، نفهمیدم، دست من متوجه نبودم به اون اصابت کرد و افتاد و شکست. پدر اون فرزند داغوشش میگیره، میگه فرزندم نگران نباش، از او زیباترش میخرم، غمگین نباش. عزیز من، معامله ما با خدا همینطور است. وقتی گناه کردی نگو خوب کردم، نگو باز میکنم، بلکه بگو الله اشتباه کردم، خدایا خطا کردم. الله میگه بندم نگران نباش، بیا در آغوش من، بیا در آغوش من که من تو را پاک میکنم، نگران نباش. وقتی بعضی ها میگن به رفیقایشون برو گناه بکن، من تاوانشم ایتون، هر چقدر گناه میکنی بکن، گناهش تر من. حسن جوانمتانی، جوان عزیز، بترس از این کلمه، بسیار خطرناک است. در برابر الله خود استاد نشو. وقتی کردی بگو اشتباه کردم، کردی بگو خطا کردم. مثل همین جوانی که شراب زیر بغلش، حضرت عمر گفت چی را زیر بغل خود پنهان کردی؟ گفت خدایا این همه کردم، خیلی کوتاه، وقت کم است. گفت این همه کردم پروردگار، اشتباه کردم، همین یک بار مرا ستر بکن دیگه شراب نمی نوشم، همین یک بار مرا آبروی من نبر دیگر شراب نمی نوشم. حضرت عمر نزدیک شد، درش گفت که چی زیر بغلت؟ گفت سرکه است، سرکه. گفت بکش. وقت بوتل رو کشید، به قدرت پروردگار شراب تبدیل به سرکه شد. شراب تبدیل به سرکه شده. توبه است دیگه. خدا به یک لحظه بعد از 50 سال گناه یک بار بگو الله، جواب میشنوی لبیک عبدی، لبیک. مثل همون بچه‌ای که 30 سال رفته به سفر، 30 سال رفته به سفر،
نه پدرش دیده نه مادرش دیده. چقدر آرزو داره پدر و مادر که یک روز بچه دوباره برگرده، یک روز بچه دوباره برگرده. یا زن چقدر آرزو داره که همون شوهر 10 ساله‌ای که از من دور شده که من به بویش دق شدیم که بویش استشمام بکنم، ببینم، لباسش برش فوتو بکنم، بپوشه. چقدر دوست داره. وقتی که یک بنده بعد از 20 سال و 30 سال برمیگرده، تو بدان که الله چقدر خوشحال میشه. وقتی پدر و مادر قدر خوشحال میشه که از دست خوشی گریه میکنن. وقتی تو برگردی بعد از 20 سال و 30 سال و 40 سال، الله چقدر خوشحال میشه. در حدیث میگه همه قدر الله خوشحال میشه مثل همون انسانی که در سفر رفته با بار شتر که دارد زیر درخت خوابیده است، آب و نان همه بار و وسایلش سر شتر است. بعد از اینکه چشمایش پت میشه، حدیث مسلم است و حدیث بخاری است، میگه چشمایش پت میشه، خوابش میبره زیر درخت. بعد از این لحظاتی که چشم خود را باز میکنه، میبینه که شتر با بارش نیست، شتر با بارش نیست، تمام آب و نان و وسایلش بالای این شتر است. در یک بیابانی که نه زندگی هست، نه آب است و نه نان. هر طرف جستجو میکنه، شتر را پیدا نمیکنه، مانده و خسته میشه. میاید زیر درخت استراحت میکند، میگوید انتظار مرگ میکشد که اسرائیل میآید. چون نه آب دارم نه نان دارم، اینم میان صحراست. انتظار مرگ میکشد که ناگهان چشمایش پد میشه، باز خوابش میبرد. بعد از دقایق چشمان خود را باز میکند که شتر بالای سرش ایستاده است. آنقدر خوشحال شده این بنده که دستای خود را بلند میکند، میگه پروردگارا انت عبدی و انا ربک. خدایا تو بنده من هستی، من خدای تو هستم. اینقدر خوشحال میشه که نمیفهمه چی میگه. میگه خدایا تو بنده من هستی، من خدای تو هستم. در حدیث میآید وقت بنده بر میگردد از گناه به سوی خدا، خدا از این هم بالاتر خوشحال میشه. بگو الله اکبر. از این بالاتر خوشحال میشد. پس فقط تو برگرد. یک داستان دیگر کوتاه میگم و دعا میکنم. رسالت القشیریه از عبدالوهاب ابن عبدالرحیم داستان را میآورد که روز از روزها از جایی میگذشتم، دیدم که یک جنازه را 3 نفر حمل میکنند. 3 نفر یک جنازه را میبرند. در بین 3 نفر یکیش زن است، 2 تاش مرد. میگه من وقتی که دیدم که یک پیرزن به زحمت یک پایی از تابوت را گرفته به زحمت میکشانه و 2 تا مردم هست، میگه دلم سوخت و نزدیک شدم، یک پایی تابوت را از دست زن گرفتم، گفتم من خودم میبرم. بعدش که بردیم سر قبر، برو زن گفت که چون همسایه نداشتید، این شهر مسلمان نیستن، خب مسلمان در شهر زیاد هستن. گفت فرزند من یک گناهگار است، اینمی 2 نفرم کرا کرده. من بعد از اینکه مرد هیچ کس به جنازه‌اش حاضر نشد، هیچ کس به جنازه از این حاضر نشد. بسیار کارهای زشت میکرد فرزند من و جنازه‌اش هم کس نخوانده، ما سر قبر میجا آورده میشه. دیگه هیچ راه و چاره نداشت، من خودم به شانه خود گرفتم. این بزرگوار عبدالوهاب میگه در آتش گرفت درون من. بار آتش گرفت که بنده همه از این روی گردان هستن، خدا با این چه میکنه؟ چقدر گناهگار است که همه این کس آماده نشده به جنازه از این حاضر شود. جوان است، خودش جوان. میگه دلم بسیار سوخت. این مادرم گریه میکرد، فرزندش است. خب اشک میریزانه، هم به گناهش، همی که کسی به جنازهش نیست، کسی نماز جنازهش نخوانده، کسی تابوتش حمل نمیکنه. میگه بعد نماز جنازه برش خواندم، دفنش کردیم. این مادر گفتم بیا مادر جان امرای من، بردیم چیزی که در خانه داشتیم برش دادم. گریه میکرد، اصلا گریهش خاموش نمیشه. بعد از این همین شب خود عبدالوهاب میگوید من خواب کردم با غم اندوه. در خواب دیدم که همین جوان یک تاج از طلا سرش است، سر یک تخت از طلا نشسته است در یک باغ بسیار زیبا. میگه من جوان نزدیک شدم، برش گفتم تو جوان کیستی؟ گفت من همون مخنثی که امروز کس جنازه مرا نمیخوان، همه از من روگردان بودن. گفتم خدا با تو چی کرده ای جوان؟ گفت پروردگار به من گفت ای بنده ام
اگر کل بندگان از تو روگردان شدن، من خدا هستم، من الله هستم. بنده من اینقدر نباید خار شود، بنده من نباید اینقدر ذلیل شود. بنده ام رحمت من است، برو تو رو بخشیدم. گفت الان که میبینی جنت است. پس عزیز من، هر چقدر روسیا هستی، من خودم هم خیلی روسیا هستم، من خودم خیلی گناه کردم. یه وقتی که در خلوت یادم میآید گناهان خودم، کاملا مایوس میشارم که چقدر نافرمانی خدا را ما کردیم. ولی وقت رحمت او را میشنویم، دل ما پر از امید و رحمت میشود. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم إنك حميد مجيد. دوستان نهایت گرامی، سروران عزیز، بزرگواران، جوانان و نوجوانان ارجمند، خواهر و مادری که همیشه وسیلتاً آواز مرا میشنوند، السلام علیکم و رحمت الله تعالی و برکاته. هوا سرد و زمین هم مرطوب، مسلمان ها هم از راه بسیار دور تشریف آوردند. ای خدا، تو که یک اسمت کریم است، ای خدا تو که یک اسمت رحمان است و یکی از اسمت رحیم است، پروردگارا این بندگانت با قلب مملو از امید به رحمتت در خانه تو آمدند. پروردگارا ما را از خانه خودت مایوس و ناامید بیرون مگردان. سروران من، ما عنوانها را و موضوعهایی که در صحبت انتخاب میکنیم برای این است که هرچه بیشتر و بهتر بنده خدا شویم. من همیشه میگویم که ما خوبیم، ولی تلاش کنیم که خوبتر شویم. الله بنده خوبتر کار دارد، بنده ثابت قدم کار دارد، بنده کار دارد که با تمام زندگیش وارد اسلام شود، بنده کار دارد که تمام قانون خدا را بپذیرد. الله تنها از مسلمان 5 وقت نماز نمیخواهد، تنها از مسلمان 1 ماه روزه گرفتن نمیخواهد، بلکه الله جل مجده از مسلمان تسلیم شدن میخواهد که بنده باید بنده باشد، یعنی تسلیم رضای الله، تسلیم حکم الله. اگر مسلمان در بعضی از گوشه های دین عمل کرد، بعض دیگرش را قبول نکرد، الله میگوید بنده ام، بنده خوبی نشدی. من از تو پرستش خود را میخواهم در تمام امور. در بعض امور از من پرستش کن و در بعض امور از شیطان، این را بندگی نمیگوید. پس ناگزیرم که در جمع ما همه جوانان هستند، موضوعی را در نظر گرفتم عزیزانم. تجلیل نوروز از دیدگاه شریعت. تجلیل نوروز از دیدگاه شریعت. یک نکته را اینجا باید گفت. دوستان من، اونی که اسمش بلال است، اونی که اسمش ابوبکر هست، اونی که اسمش عمر هست، اونی که اسمش عثمان هست، اونی که اسمش علی هست، اونی که عبدالله ابن مسعود، عبدالله ابن زبیر، عبدالله ابن عمر، عبدالله ابن مسعود میگویند، اینها کسانی بودند
که تا تمام قوانین خدا را در زندگی خود پذیرفتند. رسول الله صلی الله علیه و سلم 13 سال در مکه تلاش کرد تا بت‌هایی که در درونشان شکل گرفته، در درون اهل مکه شکل گرفته، اون بت‌ها را از اولا از بین ببرد. بعد وقت اون بت‌ها شکست، وقت دلها پاک شد، اونها با دستان خودشان بت‌های دیگر را شکستاندند. شاید امسال نوروز برگزار نشود، یعنی جشن نوروز برگزار نشود، شاید، والله اعلم. ولی من چی میخواهم؟ خواست من از جوان عزیزم این است: اگر جشن نوروز برگزار نمی شود، از آدرس امارت است که برگزار نمی شود. حالا ما و الله از مسلمان چی می خواهد؟ خواست الله از مسلمان این است که اگر برگزار شود یا نشود، مسلمان باید با دلش، مسلمان باید با عملش نشان بدهد که ای الله، من از جشن نوروز جمشیدی بیزارم. فرق نمی کند که برگزار شود یا نشود، من دیگر بندگی تو را قبول دارم. من با تمام قوانین، با خواست دلم، با خواهشم، با میلم در دین تو داخل شدم و تسلیم رضای تو هستم. اگر جشن نوروز برگزار نمی شود، ولی مسلمانی که 5 وقت نماز می خواند، مسلمانی که ریش سفید دارد، مسلمانی که جوان هست روزه می گیرد، مسلمانی که ذکر الله می کند، در دلش این است که ای کاش امارت نمی بود که جشن نوروز برگزار می شد، این مسلمان ایمان خود را یک بار دیگر چنج کند، ایمان خود را یک بار دیگر صیقل بزند، ایمان خود را یک بار دیگر تراوت و شادابی و تجدید بکند که این ایمان مشکل دارد، این ایمان را غبار گرفته است. حالا می رویم بسیار به یک سیستم درست را بحث می کنیم، از قرآن شروع می کنیم که مسلمان نگوید الحمدلله شما نمیگین، کسایی که میشنون از رسانه ها باز نگویند که این ملاها چرا همیشه در پی اینند که شادی و خوشحالی و خنده را از میان مردم برمیدارند، نمیگذارند مردم شاد باشند. برویم که رب العزت و الجلال حضرت حق سبحانه و تعالی چی میفرماید. اول حق را به قرآن میدهیم. دوستان من، آیه‌ای که خدمت شما تلاوت شد سوره فرقان است، سوره آیه 72 میش، سوره فرقان آیه 72. حضرت حق سبحانه و تعالی می فرماید بسم الله الرحمن الرحیم والذین لا یشهدون الزور وإذا مروا باللغو مروا كراما. ای جوان، این آواز دلنشین قرآن دل تو را کار دارد، این به دل جا میگیرد که او دل تسلیم خدا باشد، او دل میدان شده باشد، زمین شده باشد که برای بذر تخم محبت الله آماده باشد، برای بذر تخم محبت الله او دل آماده باشد، مثل دل شما عزیزان. الله چی میفرماید؟ صفت مؤمن، صفت مرد مسلمان، صفت زن مسلمان، صفت جوان مسلمان چی هست؟ والذین لا یشهدون الزور، هرگز به مجالس باطل حضور پیدا نمی کند. مسلمان هرگز به مجالس باطل حضور پیدا نمی کند. و اذا مروا باللغو مروا کراما، اگر گاهی اوقات گذرش افتاد در یک مجلسی که در اونجا رضای خدا نیست، در یک مجلسی که در اونجا غضب پروردگار است، در یک مجلسی که معصیت و نافرمانی الله در اونجا می شود، مروا کراما، با متانت و وقار و سنگینی از کنار اون مجلس عبور می کند، گویا این که اصلا متوجه نشده چه اتفاق می افتد.
این صفت مسلمان است. در ذیل همین آیه اول از تفسیر فارسی شروع میکنم. تفسیر معارف مفتی محمد شفیع رحمت الله علیه در 14 مجلد تفسیر نوشته که کل جوانان میتوانند مطالعه بکنند. من صفحه حواله میدهم مطالعه به دوش خودشون. تفسیر معارف مجلد 10 صفحه 82 حضرت مفتی محمد شفیع رحمت الله علیه میفرماید والذین لا یشهدون الزور، مؤمنان صفتشان امین است که به مجالس باطل حضور پیدا نمی کنند. پرسان می کنند که این مجالس زور کدام مجالس است؟ حضرت عبدالله ابن عباس رئیس المفسرین، پسر عم رسول صلی الله علیه و سلم، یعنی پسر کاکای پیامبر صلی الله علیه و سلم بود. او چی ترجمه میکنه؟ میگه مجالس زور اعیاد و جشنهای مشرکین است. بعدا میگویم که نوروز از چه زمانی به وجود آمده است. میگوید مجالس زور اعیاد و جشنهای مشرکین است. امام مجاهد امام تفسیر است. محمد بن حنفیه فرزند سیدنا علی رضی الله تعالی عنه است. این بزرگواران میفرماید که مجالس زور مجالس موسیقی هست. در هر جایی که موسیقی برگزار می شود مجلس انعقاد پیدا می کند که در اونجا موسیقی، سرود، آوازخوانی هست. مسلمان در چنین مجلس حضور پیدا نمی کند. عمرو ابن قیس می گوید مراد از این مجلس که مجلس زور است مجلس رقاصگری و بی‌حیایی است. همین مجلس زور. امام مالک رحمت الله علیه می فرماید مجلس زور که در این آیه گفته حضرت حق سبحانه و تعالی می فرماید مسلمان، جوان مسلمان، دختر مسلمان، خواهر مسلمان، پدر مسلمان در مجلس زور اشتراک نمی کنند. می فرماید اون مجلس شراب نوشی است. من از تو پرسان می کنم تو به ایمان جواب بگو عزیز من. سالی که گذشت ما و شما جشن نوروز داشتیم. من به ایمان از شما پرسان میکنم در همین اطراف روضه جوان شراب می نوشید یا نمی نوشید؟ به تو مسلمان به ایمان از پیشت پرسان میکنم آیا در همین مجلس که به نام جشن نوروز برگزار میشد جوانان به سر سرکها میرقصیدن یا نمیرقصیدن؟ الله اکبر. چه تعبیری کردن اینها، چه تعبیر زیبایی کردن. آیا در سال گذشته در جشن نوروز مسلمان آتش پرانبازی میکرد یا نمیکرد؟ آتش بازی و آتش پرستی صفت کی است؟ صفت مجوسی ها، اونهایی که خدای خود آتش را میدانند. خدای من و تو که خالق آسمان ها و زمین است. شاید مسلمان بگوید من عقیده‌ام این نیست، من برای تفریح و سرگرمی این کار را میکنم. من میدانم که رب من الله است. من میدانم که رب من الله است. من از شما یک سوال دارم. اگر در آمریکا، اگر در فرانسه، اگر در جرمنی روز شهدای افغانستان را تجلیل بکنند، در فرانسه، جرمنی، آمریکا، روسیه تجلیل بکنن روز شهدای افغانستان را، روزی که یعنی جشن شهدای افغانستان را در آمریکا و روسیه تجلیل بکنن، شما از این چی میفهمید؟ یعنی اونها صدا زدن که ای ملت افغان ما شما را دوست داریم، ما شما را دوست داریم. اگر من و تو عید کریسمس یا جشن نوروز را اینجا تجلیل بکنیم در حالی که ایمان به خدا داریم، در حالی که ما میگیم رسول الله صلی الله علیه و سلم نبی ماست، ما چی گفتیم با این عمل خود؟ با این عمل خود چی شعار میتیم؟ با عمل خود شعار میتیم که ای مجوسی ها، ای دشمنان خدا، ای یهودیان، ای نصرانیان، شما بدانید که ما از قلب شما را دوست داریم. ما از قلب شما را دوست داریم. اگر مسلمان از قلب کافر را دوست داشته باشد، آیا به مسلمان ایمان باقی میماند؟ ایمان باقی نمیماند.
عزیز من، این چیزی که به نام جشن نوروز داری، برو کتاب را مطالعه بکن، تاریخ را ورق بزن که از چه زمان آمده و از چه زمان مانده است. این را جمشید ابن نوجهان برادر طهمورث است که یکی از شاهان کافر و یکی از شاهان سرکش و یکی از شاهانی که اعلان جنگ با خدا کرده بود، این جشن نوروز را تأسیس کرد. روزی که به حکومت رسید، همون روزی که به حکومت رسید جشن نوروز را تأسیس کرد. نزدیک به 6000 سال می شود. چقدر؟ نزدیک به 6000 سال می شود این جشن نوروز. میگه این عنعنات مردم افغانستان است. کی گفته این را؟ این روز خوشی و جشن مردم افغانستان است. نه عزیز دل، من و تو نفهمیدیم. این جشن مردم افغانستان نیست، این جشن آتش پرستان دنیا هست. این جشن دشمنان خدا هست. این جشن کسانی هستند که اعلان جنگ با الله کردند. بعد فریدون آمد 1200 سال بعد از جمشید، یک روز به نام مهرگان اولین میزان را تأسیس کرد که 2 روز جشن میگیرند. در ایران هنوز هم این 2 روز جشن گرفته می شود. ولی متاسفانه این بوی متعفن، این رسم فرسوده و این رسمی که خدا از این خوشش نمی آید آمد به ملت افغان رسید و ملت افغان امروز با شکوه این مجلس را برگزار می کنند، با شکوه این جشن را برگزار می کنند، در حالی که نمی دانند سیدنا عمر رضی الله تعالی عنه می فرماید هر مسلمانی که در جشن مشرک اشتراک می کند در اون جشن غضب خدا می بارد و بر سر این مسلمان هم می بارد. میگه در افغانستان سالهای متمادی و سالهای دراز است، خیلی چند صد سال است که برگزار میشه. عزیز من، در افغانستان شراب هم خورده میشه، ولی باز شراب خوردن جواز پیدا میکنه. در افغانستان مسلمان کشی هم از چند صد سال مانده، جواز داره مسلمان را کشتن. نباید ذهن جوان محصل ما، جوان دانشجوی ما، جوانی که لیسانس دارد، جوانی که ماستر دارد، جوانی که ذهنش روشن شده، جوانی که الله را دوست دارد، جوانی که سنگ تابعیت رسول الله صلی الله علیه و سلم را به سینه میزند، او باید با استدلال درست و منطقی از دین اسلام دفاع بکند و جشن نوروز را در نطفه خنثی بسازد. میگن پدران ما این کار را میکردن. الله چه تعبیر زیبا دارد. شما سوره بقره را بخوانید، الله جل مجدود در یک آیه چه زیبا میگه. بسم الله الرحمن الرحیم و اذا قیل لهم اتبعوا ما انزل الله قالوا بل نتبع ما الفینا علیه آباءنا. وقتی برشان گفته میشه که قرآن را پیروی بکنی، وقتی برشان گفته میشه محمد رسول الله صلی الله علیه و سلم را پیروی بکنی، چی میگن؟ قالوا بل نتبع ما الفینا علیه آباءنا. میگوین که نه، ما الله را پیروی نمی کنیم، ما رسول الله را پیروی نمی کنیم. چی کار میکنیم؟ بل نتبع ما الفینا علیه آباءنا. ما پیروی میکنیم آن چیزی را که پدران خود را به او یافتیم. یعنی میبینیم که پدران ما چی کار میکرد، ما همون کار را میکنیم. عزیز دل، پدران ما میگفتن زمین مربع است، کروی شکل نیست، ولی امروز ساینس ثابت کرده، قرآن که 1400 سال پیش ثابت کرده بود که زمین کروی شکل است، امروز ساینس ثابت کرده که زمین کروی شکل است. امروز مشاهده، تجربه ثابت کرده که زمین کروی شکل است. آیا میسازد به یک جوان محصل، دانشجو، لیسانسر که بگوید نه، من قبول ندارم ساینس را، من قبول ندارم قرآن را، من قبول ندارم دانش را، من قبول ندارم مشاهده را، اگر به چشم خود هم ببینم قبول نمی کنم زمین مربع است، چون پدران ما میگفتن. این خواهد از عقل نیست، این خواهد از منطق نیست. به خاطر چیزی را که وقت در چشم خود میبینی او را عین الیقین میگه، دیگه به چشم دیدی. اگر تو بگویی من شیر دیدیم، پدرم میگفت 30 است، من میگم 30 است. این را خود میگن از حماقت. 30 است. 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 30
اینه میگن بی عقلی که کسی عقل نداشته باشد. عزیز دل، وقتی به مشرکین گفته میشد، به دشمنان خدا گفته میشد که از قرآن پیروی بکنید، از رسول الله صلی الله علیه و سلم پیروی بکنید، اونها چی میگفتن؟ نه، ما آنچه که پدران خود را به اون یافتیم از اون پیروی میکنیم. عزیز من، میفهمین کامیابی بزرگ در چی هست؟ در پیروی کی؟ الله و رسول الله صلی الله علیه و سلم. پیروی الله و رسول کامیابی بزرگ در جوان است. جوان عزیز، اگر پارچه پوهنتون را سوالات خود را حل کردی، خوشحال نشو که من کامیاب شدم. اگر در مکتب پارچه صنف 12 را حل کردی، خوشحال نشو که من کامیاب شدم. چون این کامیابی های دنیا، این ناکامی های دنیا به تو ضرر نمیرساند. آنچه که تو را نابود میکند و آنچه که تو را از بین میبرد و هلاک میکند، ناکامی به پیشگاه خدا است. و آنچه که تو را عزت میدهد، کامیابی به پیشگاه الله و رسول است. الله چی میفرماید؟ و من یطع الله و رسوله فقد فاز فوزا عظیما. کسی که اطاعت از رب خود کرد، کسی که اطاعت از نبی خود کرد، رسول الله، چرا سست؟ صلی الله علیه و سلم. اطاعت از الله جل جلاله، با آواز بلند، جل جلاله، و اطاعت از نبی خود کرد صلی الله علیه و سلم، فقط فاز فوزا عظیما، او به یک کامیابی بزرگ دست پیدا کرد. عزیز من، جوان من، کسی که از خدای خود پیروی می کند، کسی که اطاعت از رب خود می کند، الله جل مجدوب به اون 3 تا صفت میده. چند صفت؟ 3 تا صفت در دنیا، 3 تا صفت، 3 تا نعمت، 3 تا عزت در دنیا الله برش نصیب میگردانه. اول، اگر جوان از الله پیروی کرد، اگر جوان از رسول الله صلی الله علیه و سلم پیروی کرد، اگر مادر و خواهر از الله و رسول پیروی کرد، اولین چیزی که خدا برشان نصیب میگردانه قوت و انرژی عبادت است. قوت و انرژی عبادت است. گناه انسان را ضعیف می کند، گناه انسان را درمانده می کند، گناه انسان را خسته می کند. پودری ها را شما دیدید که گناه چه کرد به اونها؟ همه چیز از پیششان گرفت، شخصیتشان را گرفت، هویتشان را گرفت، عزتشان را گرفت، پدرشان را از پیششان گرفت، مادر را گرفت، دوست و رفیق را گرفت، زن و فرزند را از پیششان گرفت. باور بکنین آنقدر بی قیمت شدن، آنقدر بی ارزش شدن که حتی مثل حیوانات در یک گوشه و کنار افتادن، مردن. 3 روز و 4 روز جسدشان را کس دست نزدن. اینه گناه میگن. گناه انسان را عزت را از پیشش میگیره، شرافت را از پیشش میگیره، ضعیفش میکنه، ناتوانش میکنه، درماندیش میکنه. اونهایی که انرژیزاها استفاده میکنن، غذاهای مقوی استفاده میکنن، چرا در نماز صبح بیدار شدن نمیتوانن؟ چون اطاعت از الله و رسول کردن نمیتوانن، چون اطاعت از الله و رسول نمیکنن. هستن جوانانی که فایترن، هستن جوانانی که بازوهای بزرگ دارن، وزنهای گرنگ گرنگ میزنن، هستن در جوانانی که در میدان فوتبال خوب میدون، هستن جوانانی که تکواندو کار میکنن، موتای کار میکنن، فری فایت کار میکنن، ولی چون اطاعت از الله نمیکنن، اطاعت از رسول الله صلی الله علیه و سلم نمیکنن، نماز صبح نمیتوانن بلند شدن، شل شدن، اذان مؤذن نمیشنون ولی جرأت ندارن داخل مسجد بیاین، پایشون یاری نمیکنن داخل مسجد بیاین، بازوی بزرگ دارن اما به پدر و مادر خود احترام نمیگذارن، بازوی بزرگ دارن، خواهرشون حجاب ندارد، با بازویشون هیچ کار کرده نمیتوانند، چون ایمان در درون ضعیف شده. ایمان وقت ضعیف شد بازو کار ندارد چقدر بزرگ باشد، قدرت کار ندارد، ثروت کار ندارد، ولی هستن مثل شما جوانان
ساعت 2 شب بلند میشن تهجد میخوانن. بگو الله اکبر. او تا ساعت 10 شب کار میکنه، 11 شب با ساعت 2 شب هم بلند میشه تهجد میخوانه، چون خوابش نمیبره. محبت الله قویش کرده، محبت الله قلبش را بزرگ کرده، محبت الله انرژی داده. گرچه ورزش کار نمی کند، من مخالف ورزش نیستم، من فقط این را گفتم که اونهایی که ورزش کار میکنن ولی از خدا بریدن، اونهایی که ورزش کار میکنن از رسول الله صلی الله علیه و سلم بریدن، اونها ضعیفند، اونها ناتوانند. جوانان هستند که 16 سال 17 سال سلا در شانیشان سنگر به سنگر میدویدن، به جان خود را تقدیم الله میکردن، سنگر به سنگر میدویدن، از هیچ کس ترس نداشتن، از جان خود ترس نداشتن، در حالی که جوان بودن، شهوت داشتن. چرا؟ به خاطر که دلشان بزرگ شده بود. دوم چیزی که الله برای جوانه که اطاعت از الله میکند و اطاعت از رسول الله صلی الله علیه و سلم میکند، دوم چیزی که الله برایشان نصیب میگردونه عزت است. چی هست؟ عزت. فرق نمی کند که پسر کی هست، فرق نمی کند که پدرش حویلی دارد یا ندارد، فرق نمی کند از کابل آمده یا از لوگر آمده یا از قندهار آمده، از کجایی که آمده. الله چنان عزت میده که در قلب مزار آمده عزیز همه می شود، عزیز همه می شود. همه دعاگو دارد، نه زمین دارد، نه موتر دارد، نه پول و ثروت دارد، نه جوانی دارد، ولی وقتی الله عزت نصیبش میگردانه مؤذن اسلام می شود. عزیزان من، و والله قسم، به رب کعبه قسم، که اونهای از خدا دور رفتن، اونهایی که به خدا پشت کردن، آبروی دنیای خود را هم از دست دادن، آبروی آخرت خود را هم از دست دادن. به رب کعبه قسم، اون جوانی که از خدا دور شده تمام عزت و شرافت و قیمت خود را از دست داده. پس عزیزان من، حضرت حق سبحانه و تعالی فرمود والذین لا یشهدون الزور. صفت جوان مسلمان، صفت جوان با تقوا این است که به مجلس زور اشتراک نمی کند. اون تجلیل از ولنتاین نمی کند. امروز جوان مسلمان در کشور اسلامی افغانستان تجلیل از ولنتاین میکنن، روز عاشقا. جوان عاشق کی هستی؟ این گل را به کی تقدیم میکنی؟ اون زن بیچاره‌ای که در کنج خانه ما زحمت ما را میکشد، لباس ما را میشوید، با ما محبت میورزد، با اون سیلی میزنیم، با اون دشنام میدهیم، پدرش را تهدید میکنیم، مادرش را تهدید میکنیم، یک لقمه نان میدیم با 100 تا منت. یک روز نشده که یک تا گل را ببری به دست همسرت بدی، همسر عزیز من، همسر مهربان من، همسری که در کنار من از 100 تا گناه مرا نجات دادی. هیچ همسر نمیخواهد که شوهرش زناکار باشد، هیچ زن نمیخواهد فرزند شوهرش قمارباز باشد، هیچ زن نمیخواهد شوهرش بی نماز باشد، هیچ زن نمیخواهد شوهرش لقمه حرام به اون بخوراند. خب این گل را جوان بر می‌دارد، میگه روز ولنتاین است، روز عاشقا، میبرد به یک خواهر اجنبی، به یک خواهر مسلمان خودش که خدا برش حرام قرار داده، به دستش میدهد که من تو را دوست دارم. آیا فکر کردی که تو یوسف داری؟ آیا اندیشیدی که تو عبدالله ابن جریر داری؟ عبدالله ابن جریر وقت وارد مدینه میشد زیبایی داشت، یوسف گونه بود، چهره زیبا داشت، نقاب میپوشید. برشان گفتن که ای بزرگوار تو خود مردی، مرد که حجاب نمیزند، برای چه حجاب میپوشی؟ عبدالله چه جواب میدهد؟ گفت من حجاب میپوشم برای این که خدای من مرا زیبا خلق کرده، خدای من مرا زیبا خلق کرده، من میترسم که خواهر مسلمان من به فتنه بیفتد مرا ببیند. ولی امروز جوان گل برداشته، من تجلیل از ولنتاین میکنم. 40 سال پیش پدرای ما ولنتاین را میدانست که از کجا آمده بود. جشن یک مرد نصرانی به نام ولنتاین.
که برای دین نصرانیت جان داد، امروز جوان مسلمان جشن ولنتاین دارد. امروز مسلمان کیک برداشته، پدر جان، برادر گرامی، مادر گرامی، کیک را کجا میبری؟ میگه سالگیری پسرم است. رسول الله سالگیره نداشت، فاطمه سالگیره نداشت، عایشه سالگیره نداشت، ابوبکر سالگیره نداشت، عمر سالگیره نداشت. این سالگیره ها را چی میکنی؟ چه به درد میخورد که دختر نماز نمیخواند، پسر نماز نمیخواند. اون داخل قبرش را آماده کن، داخل قبرش را گلستان بکن، نه بیرونش را. میگه من تجلیل میکنم از سال پسرم. باز میرن سالگیریت مبارک باشه. یک چند تا شم هم در دادن. من کسی را پرسان کردم که شمها را برای چی در میدهند؟ چند تا شم را میگه من فرزند خود را دوست دارم. اگر پسرت را دوست داری، مثل محمد فاتح که در هفته قبل برات گفتم، برای پسرت بگو پسرم من میخواهم که به برکت تو اسلام عزت پیدا کند. فرزندم من میخواهم که وقت بزرگ شدی دعوتگر دین الله شوی، به آمریکا بروی کفار را به دین خدا دعوت کنی. این آرزو را از پسرت بکن. من پسر خود را دوست دارم. کیک آوردن به نام سالگیره نیست در اسلام. سالگیره در اسلام جا ندارد. از عیسوی ها آمدن، تو دین به نام دین اسلام داری. میگه 8 مارچ روز زن است. این زن بیچاره ای که این همه زحمت میکنه یک روز دارد تمام عمر با دخترهای مردم بگذران. بعد از اینکه سال به اتمام رسید، یک روز 8 مارچ است، صبح همون روز خوب لط و کوب خورده، بعد امروز برش یک گل داده میشد که روز تو است همسره. میگه امروز روز مادر است، امروز روز پدر است، امروز روز معلم است. و خدا قسم اسلام عزیز ما میگه هر روز روز مادر است، هر روز روز پدر است. اونهایی که در آمریکا و اروپا هستن اینها را به من و تو تقدیم کردن، این تحفه های بدبویشان را، این تحفه های گندیدهشان را. 1 سال مادر و پدر انتظار جوان را در آمریکا میکشه. در خانه بزرگسالان، خانه در افغانستان به نام کودکستان داریم، در آمریکا و اروپا به نام بزرگسالان داریم. وقتی پدر پیر شد، مادر پیر شد، میبرن در همون خانه بزرگسالان میاندازن. زحمتشان را کسایی که اونجا نوکر است و چاکر است اونها میکشن. دیگر پسر دختر به خوشگذرانی در تمام سال مصروف هستن، اصلا خبر از پدر ندارن. بعد از این که سال به پایان میرسد، یک روز مادر کردن، روز پدر، میاین یک گل را به دست مادر میدهن. مادر 1 سال تمام انتظار کشیده است که روی پسر ببیند. اسلام چه میگوید؟ رسول الله صلی الله علیه و سلم از کدام زیبایی دین بگوییم؟ یک دفعه خب بگو الحمدلله که من و تو مسلمانیم. از کجای ازی بگوییم؟ این چقدر زیباست. از کجای زیبایی این محمد امین و محبوب بگوییم که چقدر مشفق مهربان است. چی میگوید؟ میگوید هر پسری که صبح حرکت میکند میآید در مادر خود را باز میکند، به چهره مادر خود نگاه میکند، میگه مادر جان صحتت چگونه است؟ پدر جان صحتت چگونه است؟ رسول الله صلی الله علیه و سلم فرمود این پسر کار را کرده که رب العزت و الجلال به فرشتگان دستور میدهند به این بنده ام ثواب 1 حج فرضی و 1 حج عمره را بنویس. امروز دنیای غرب میگه روز مادر است. برو پای مادر را ببوس، هر روز عبادت است. سیب به دست مادر بده، عبادت است. مادر جان را دستایش به چشمان خود بمال، عبادت است. پدر جان را دستایش به چشمان خود بمال، عبادت است. از اونهایی که مادر ندارن پرسان کنید که مادر چی نعمتی است. از اونهایی که پدر ندارن پرسان کنید پدر چی نعمت است. هیچ کس جای این دو بزرگوار را پر کرده نمیتواند. چرا عزیز من این دین نابت را که هر روز روز مادر اعلان میکند، هر روز روز پدر، هر روز روز همسر، هر روز روز پسر اعلان میکند، این را ترک کردی و به نام ولنتاین و روز مادر و روز معلم ساختی. پس دوست عزیز، صحابه اونجا نشسته بودن،
یک صحابه از جای خود بلند شد: یا رسول الله، کسی که یک مرتبه به چهره مادر و پدر خود در یک روز میبینه، شما گفتین ثواب یک حج فرضی و یک عمره در نامه اعمالش نوشته میشه. اگر یک جوان چند مرتبه رفته روی مادر خود را دید، چند مرتبه روی پدر خود را دید، باز رسول الله صلی الله علیه و سلم فرمود: پروردگار من خزانه هایش پر است، پروردگار من کریم است، اگر 100 مرتبه ببیند 100 حج فرضی و عمره را الله می نویسد در نامه اعمالش. حالا از تو سوال دارم: دین اسلام زیباست یا دین عیسویت؟ جوان من، چرا دنبال یک دین زنگ زده و فرسوده و گندیده و بدبو رفتی؟ تو خود نابترین دین را داری. چنین میتهم در کل کره زمین که کسی بیاید یک گوشه دین اسلام را اعتراض کند که همین گوشه حق یک کسی را پامال کرده است. تمام حق و حقوق همگان در اسلام است عزیز من. پس چیزی به نام روز ولنتاین جوان برای مسلمان نمیزیبد. تو باید مثل یوسف باشی، تو باید مثل موسی باشی، تو مثل عبدالله ابن جریر باشی، تو مثل اصحاب پیامبر باشی، تو محمد گونه باید زندگی بکنی. یه خواهر مسلمان را کی گفته که محبت در اسلام اجازه نیست؟ کی گفته که زن را دوست داشتن در اسلام اجازه نیست؟ با زنت هر چقدر محبت میکنی از نماز نفل بالاتر است. بگو الله اکبر. از نماز نفل بالاتر است. بگو همسرت رفته محبت بکن، چشم خود را به همسر خود سیر بساز، همسر خود را شاد و با دین نگه بدار، این از نماز نفل برای تو بهتر است. تو برو احترام پدر و مادر خود را بکن، از قرآن خواندن بهتر است. یک دفعه بگو الله اکبر. تو احترام به پدر و مادر خود، خدمت پدر و مادر را بکن، از خواندن قرآن بهتر است عزیز من. چرا؟ احترام به پدر و مادر، خدمت پدر و مادر واجب است، خواندن قرآن مستحب است. بفهم عزیز من. حاجی برای کعبه میره بود و من طالب دیدار، پس گاهی وقت کعبه حج در داخل خانه ماست که پدر و مادر ما است. به پدر و مادر خود جوان احترام ندارد، نمازم میخواند. به پدر و مادر خود احترام ندارد، ریشم گذاشته. به پدر و مادر خود احترام ندارد، قرآنم میخواند. این قرآنی که میخوانی، جوانی که به پدر و مادر احترام نمیکنی، قرآن تو را لعنت میکند. پس اسلام عزیز چیزی به نام جشن نوروز نمیشناسد، چیزی به نام ولنتاین نمیشناسد. به سیدنا علی رضی الله تعالی عنه شاید تو بگویی که مولوی صاحب ما یک روز جشن داریم، چرا مخالفت میکنیم؟ نه، مخالفت نکردیم ما. کی گفت؟ کی نگفته برای تو؟ کی من کرده تو را که وقت بهار آمد، ماه حمل آمد، یک بار بگو خدایا شکرت، پروردگارا شکرت که این زمین مرده را زنده کردی. الله شکرت که گلهای رنگارنگ، ای که از خاک سیاه گلهای رنگین میکشی، از درختان میوه‌های زیبا و شیرین میکشی، ترس و گبرا را به لطف خود مسلمان میکنی، زاهد 100 ساله را یک بار از دین میکشی. تو باید خوش شوی که بهار آمد، مشکل ندارد. تو باید شکر بکشی که بهار آمد، مشکل ندارد. ولی تجلیل نکن، تجلیل از جشن نوروز نگیر. خوش باش، کسی ممانعت نکرد از خوشی تو را. بعد از این که روز اول تیر شد به خاطر مشابهت به مجوسی ها، روز اول نبرای سبزلغت نرو، به چکر نرو، به سیاحت نرو. دشمن کارهای عجیب کرده. روز نوروز رو روز آزادی اعلان میکند که تو جوان مسلمانی که از نوروز بدت میآید، همون روز با چند تا رفیق چی میگه ده فلانی دشت رفته یک سیاحت میکنه. تو به این سیاحت خود همرنگی کردی، با این سیاحت خود جمع دشمنان را زیاد کردی، با این سیاحت خود از خدا بریدی عزیز من.
اونهایی که تجدید از نوروز میگیرن اونها هم خب به دشت میرن، تو هم به دشت میری. من کثر سواد قوم فهو منهم، کسی که جمع دشمنان خدا را پر میکند، کسی که جمع دشمنان خدا را زیاد میکند، فهو منهم، این هم از اونها شمار میشود، این هم از اونها شمار میشود. دیگه 29 روز حمل در خدمت تو، هر جایی که سیاحت میری برو. ولیکن 13 بدر نه. میدانی 13 بدر را کی میکردن؟ اصحاب الرأس، یک گروه قوم هستند در قرآن به نام اصحاب الرأس. بت پرستان بودن، خائنان بودن، دشمنان پیامبران بودن. وقت 13 بدر می آمد میرفتن به دشت و صحرا، این روز را جشن میگرفتن، همه از خانه ها بیرون میشدن. 13 بدر را بگذار، برو 29 روز تفریح بکن، 3 ماه بهار تفریح بکن، کسی تو را ممانعت نمی کنه. اما میوه دیگر نه. چرا؟ این از جشن نوروز است. چرا این همون آثار بدبوی از جمشید است. کنها در این روز غذای جدید پخته میکردن، سبزی. میگه در این روز سبزی باید پخته شود. روز اول حمل سمنک جور میکردن، باز 7 میوه میساختن. کی گفته که در 364 روز تو چرا 7 میوه نمیخوری؟ بعد روز سوم و چهارم چرا 7 میوه نمیخوری؟ که یک روز اختصاص دادی که روز اول حمل باید من این کار را بکنم. چرا من به الله بگویم خدایا نمازت را میخوانم ولی اعلان رضایت از شیطان هم میکنم؟ نعوذ بالله. تو برو روز 4 و 5 و 10 بساز، ولی روز نوروز نه. من لباس نو میپوشم روز نوروز نه خیر عزیز من بیرق سر قبرستان بالا میکنم، به قبرها میرن. این کار اندوها هست. علامه حکیم الامت طحاوی رحمه الله در امداد الفتاوا نوشته میکنه در روز جشن نوروز اندوها به سر قبرستان ها میروند. مگر مرده ما، پدر جان ما، بیبی جان ما، خاله جان ما یک روز حق داره که سر قبرش بریم؟ اون هم با چی فجایع و با چی فحشا و گناه و معصیت. سر قبر برو به خاطر پند و عبرت. روز صبح جمعه برو، صبح شنبه برو، روز دوشنبه برو، روز پنجشنبه برو سر قبرستان، مستحب هست، تو را به یاد آخرت می اندازد. اما روز نوروز نخیر، اجازه نیست عزیز من. تبریک میگویند سال نوت مبارک، نوروز تبریک باشد. علامه حافظ ابن قیم جوزیه تقریبا در قرن 7 هجری زندگی میکرد، یعنی 700 سال پیش از امروز، 700 سال پیش از امروز کتاب دارد به نام احکام اهل ذمه. در اونجا میگوید به هیچ مسلمان اجازه نیست که از اعیاد مشرکین و جشن مشرکین را تبریک بگوید. بلندتر الله اکبر. به هیچ مسلمان اجازه نیست. برو عید رمضان را بگو تبریک، چون پیامبر این کار کرده. عید قربان را بگو تبریک، چون رسول الله صلی الله علیه و سلم این کار را کرده. اشکال نداره. اما نوروز تبریک نه. چرا؟ تو باز همرنگی میکنی با دشمنان خدا. رسول الله صلی الله علیه و سلم میفرماید من تشبه بقوم فهو منهم، کسی که خود را شبیه قوم بکنه، چه در رنگ است، چه در لباس است، چه در قیافه است، چه در رسم است، چه در عنعنه است، چه در تفریح است، اگر خود را شبیه قوم میکنه روز قیامت به همراه اون قوم حشر میشه. این خو از آیه شد. رسول الله صلی الله علیه و سلم درباره نوروز چیزی گفته مولای صاحب گرامی؟ بله عزیز من گوش کن. پیامبر درباره نوروز حرف دارد. نبی محبوب تو درباره نوروز حرف دارد. اون کسی که امید شفاعتش را داریم، باور بکنیم امین عزیز دل ما، امین عزیز جان ما، وقت روز قیامت همه از قبرها بلند می شوند. پیش از این که همه بلند شوند فرستاده می شود جبریل امین را که برو رسول الله صلی الله علیه و سلم را بگو که از قبر بلند شود که روز قیامت آمده. روز قیامت شده، روز رستاخیز است، از قبر بلند شد. می آید جبریل امین به رسول الله می گوید یا رسول الله روز رستاخیز است، روز حساب و کتاب است، از قبر بلند شوید. رسول الله تکان نمی خورد، صدا می زند یا محمد از قبر بلند شوید، تکان نمی خورد. جبریل امین می گوید یا الله نبی تو، رسول تو از قبر بیرون نمی شود.
الله جل مجده میگوید برو صدا بزن یا شفیع المذنبین، ای شفاعت کننده گناهگاران، ای شفاعت کننده امت، سر بلند بکن. وقتی جبریل می آید میگه یا شفیع المذنبین، رسول الله از قبر بیرون می شود. جوان من، اینی محبوب چه میگه؟ حضرت انس ابن مالک خادم 10 ساله نبی مکرم است صلی الله علیه و سلم. درباره نوروز گوش کن، از پیامبرت میگه ملا از پیش خود ساختنه ای از پیامبرت است. حدیث 11136 حدیث امام ابو داود است. صحیح هم شده، تصحیح هم شده، مشکل تکنیکی همین حدیث ندارد. قدم رسول الله صلی الله علیه و سلم المدینه ولهم یومان یلعبون فیهما، فقال رسول الله صلی الله علیه و سلم ما هذان اليومان؟ قالوا كنا نلعب فيهما في الجاهلية، فقال رسول الله صلی الله علیه و سلم ان الله قد ابدلكم بهما خيرا منهما يوم الاضحى و يوم الفطر. وقتی پیامبر صلی الله علیه و سلم تشریف آوردن به مدینه، دیدن که اهل مدینه 2 روز را جشن میگیرن، از 2 روز تجلیل میکنن، و 2 روز کلگی بیرون میشون، لباس نو میپوشن، با هم خوش میباشن. پرسان کرد این 2 روز چی 2 روزی هست؟ پیامبر خبر نداشت از این 2 روز. گفت این 2 روز برای چی هست؟ گفتن یا رسول الله ما این 2 روز را در زمان جاهلیت جشن میگرفتیم. در چه زمان؟ جاهلیت. در قرن 21 هنوز هم جوان باید با صفت جاهلیت زندگی بکند، با صفت پیش از اسلام زندگی کند. گفتن در زمان جاهلیت این 2 روز را جشن می گرفتیم. رسول الله صلی الله علیه و سلم گفت اصحاب من، یاران من، ان الله قد ابدلکما بهما خیرا منهما، قد ابدلکم بهما خیرا منهما یوم الاضحى و یوم الفطر. ای اصحاب من، خدا این 2 روز را تبدیل کرده به 2 روز دیگر. روز جشن و خوشی شما این 2 روز نیست، 2 روز دیگر را خدا به شما انتخاب کرده. یکیش برای شکرانگی 1 ماه روزتو میگیری، 1 ماه مهمان خدا هستی. روز عید الله تو را افطاری میدهد. عید دوم 10 ذوالحجه، روز بسیار با فضیلت. میلیون‌ها حاجی صاحب میروند به گرد بیت الله، خانه الله طواف میکنند. خدا همین 1 روز را به نام عید و قربان به خاطر تجلیل از سنت ابراهیم خلیل برگزار کرده است. این 2 روز مال شما، این 2 روز بدبو را ترک کنید. علامه مولا علی قاری حنفی در مرقات شرح مشکات نوشته میکنه که این 2 روز نوروز بود و روز مهرگان که اول میزان است. این 2 روز در زمان جاهلیت جشن گرفته میشد. این 2 روز را جشن میگرفتن. رسول الله صلی الله علیه و سلم من کرد ای اصحاب من، ای یاران من، ای امتان من، این 2 روز را ترک کنین، چون این صفت مشرکین است، این جشن مشرکین است، این اعیاد مشرکین است. الله 2 روز زیبا را به شما عطا کرده که یکی عید فطر است، دیگر عید اضحی است. همنشینان محبان سنت، همنشینان نبی مکرم در جنت. جالب است، خوب دقت کنید. محبان سنت، همنشینان نبی مکرم در جنت. رسول الله صلی الله علیه و سلم می فرماید من احیا سنتی، کسی که احیا می کند، زنده می کند سنت مرا، فقط احبنی، او مرا دوست داره. و من احبنی کان معی فی الجنه، و کسی که مرا دوست دارد روز قیامت با من محمد در جنت یک جا هست. بگو الله اکبر. او با من محمد روز قیامت در جنت یک جا هست. عزیز دل، هر عملی که من تو میکنیم 4 نفر شاهدش است. چند تا؟ 4 نفر. خوب دقت کن دیگه، اینجا بسیار جالب است. هر عملی که تو میکنی در تاریکی شب، در روشنایی روز، در خانه تاریک، داخل دریا،
داخل طیاره، در سر خشکه. روز قیامت 4 شاهد داری تو. اول کسی که شاهدی میدهد به هر عملت، ای پدر بزرگوار، ای مادر گرامی، ای خواهر عزیز، ای جوانان متقی و پرهیزگار، روز قیامت روز بسیار سخت است. بدانی که 4 تا شاهد 4 طرفت را محاصره کردن. اول کسی که شاهدی میدهد به عملت فرشتگان خدا هستند. الله چی میفرماید؟ بسم الله الرحمن الرحیم و ان علیکم لحافظین کراما کاتبین یعلمون ما تفعلون. وقتی بندگان خدا به پیشگاه خدا صف میکشند، الله پرسان میکنه ای بنده ام چی کردی در دنیا؟ این بنده پت میکنه، این بنده میگه خدایا من زنا نکردم، خدایا من پابجی بازی نکرده بودم، خدایا من قمار نزده بودم، خدایا من بینمازی نکرده بودم. الله فرشتگان را حاضر میکند، میگوید تو خبر داشتی که در دنیا من مراقبین فرستاده بودم، فرشتگان فرستاده بودم که اعمال تو را نوشته کرده بودن. کتابچه باز می شود. زنا، بینمازی، احترام نگذاشتن به پدر و مادر، زنک بازی، دختر بازی، وقت نماز خدا مصروف فوتبال، وقت نماز خدا مصروف دیدن تلویزیون و فوتبال یهود و نصارا را تماشا کردن. این چی میگه؟ این بنده گناهگار و مجرم میگوید خدایا من نکردم. این فرشتگان دروغ میگویند، این فرشتگان دروغ میگویند. فرشتگان میگه ای بی انصاف، ای بی انصاف، اگر تو نیت کار نیک را میکردی ما نوشته میکردی، اگر تو به عمل بد حرکت میکردی ما نوشته نمیکردیم، اگر تو گناه میکردی 6 ساعت به تو مهلت میدادیم که تو یک بار بگوی استغفر الله، ولی تو امروز ما را میگی که ما دروغ میگیم. این خونه شد. الله جل مجدود شاهدی دوم را طلب میکنه. این شاهد کی است؟ چقدر جالب است. خواه الله سوره فصلت آیه 20 و 21 چه زیبا میفرماید. بسم الله الرحمن الرحیم حتی اذا ما جاءوها شهد عليهم سمعهم وابصارهم وجلودهم بما كانوا يعملون. الله از گوشش پرسان میکنه جوان ای گوش چی شنیده بودی در دنیا؟ گوش صدا میزند خدایا موسیقی، خدایا موسیقی با این گوش شنیدم. به چشم صدا میزند چی دیده بودی در دنیا؟ میگه خدایا به زنان ما نامحرم تماشا میکردم، فیلمهای مبتذل میدیدم. این چشم شاهدی میدهد که من فیلمهای مبتذل میدیدم، گناه میکردم، معصیت میکردم. و قالوا شهد عليهم سمعهم و ابصارهم و جلودهم بما كانوا يعملون. گوش، چشم، کل اندام و اعضای شاهدی میدهد که من این کار را میکردم. وقتی این جوان میبیند که گوش شاهدی داده، وقتی جوان میبیند چشم شاهدی داده، وقتی جوان میبیند پوست بدنش شاهدی میدهد، چه میگوید؟ وقالوا لجلودهم لما شهدتم علينا قالوا انطقنا الله الذي انطق كل شيء وهو خلقكم اول مره وإليه ترجعون. خود انسان صدا میزند به گوشش که ای گوش من چرا بر علی من شاهدی میدهی؟
ای چشم من چرا بر علیه من شاهدی میدهی؟ ای دست من چرا بر علیه من شاهدی میدهی؟ گوش صدا میزند، چشم صدا میزند، دست صدا میزند. انطقنا الله الذی انطق كل شیء. میگه من چی کنم؟ مرا خدا به زبان در آورده، مرا خدا به کلام در آورده. من ناگزیرم شاهدی بدهم. مرا آن خدایی به سخن آورده که تمام اشیا را به سخن می آورد. جواب من تو چی است؟ اگر از جوان پرسیده شود چگونه تجلیل از سال نو گرفتی، چگونه تو از روز ولنتاین جشن گرفتی، این گوش شاهدی میدهد، این چشم، این دست که گل به یک نامحرم داده شاهدی میدهد، این پایی که به زنا رفته شاهدی میدهد. سوره یاسین را بخوانید، این زبان قبول نمی کنه. الله چه می فرماید؟ آیه 65 سوره یاسین: اليوم نختم على افواههم وتكلمنا أيديهم وتشهد أرجلهم بما كانوا يكسبون. خدا دهن را مور میکنه، با زبان اجازه حرف زدن نمیدهد. یا وقت شروع میکند امین دست من تو بر علیه من تو شاهدی میدهد، این پا شروع میکند بر علیه من تو شاهدی میدهد. هر کاری که در دنیا کردیم من تو. این دو شاهد شد. این شاهد سوم دیگه خیلی خطرناک است. فرشتگان را هم شاید مجرمان بگویند فرشتگان دروغ نوشته کردند. شاید مجرمان بگویند که دست و پای ما دروغ شاهدی میدهد، ما این کار را نکردیم. این بسیار جالب است. شاهد سوم: بسم الله الرحمن الرحیم فكيف إذا جئنا من كل أمة بشهيد وجئنا بك على هؤلاء شهيدا. عبدالله ابن مسعود رضی الله تعالی عنه می فرماید یک روز پیامبر محبوب ما با آواز بلند صلی الله علیه و سلم برای من گفت عبدالله قرآن بخوان به من. گفتم یا رسول الله قرآن که به شما نازل شده است. رسول صلی الله علیه و سلم فرمود من دوست دارم از زبان تو بشنوم. حضرت عبدالله ابن مسعود میگوید من شروع کردم به قرآن خواندن تا اینکه به همین آیه رسیدم. آیه 41 از سوره نساء است. وقتی به این آیه رسیدم بالا نگاه کردم که چشمان محبوب ما رسول الله صلی الله علیه و سلم پر از اشک است. به من گفت بس دیگر نخوام، بس. میدونین این آیه چی معنی داره؟ وقتی مجرمان رو روز قیامت می آورد، زناکاران، دزدان، شرابیان، پودریان، قماربازان، عاق پدر و مادر، بینمازان، اونهایی که روزه نمیگیرن، وقتی اینها را میارن که توبه نکردن. البته یک نکته یادتان باشد، یک جوان دیروز به من یک پیام مانده بود در واتساپ من. گفته بود جناب مولانا من توبه کردم، خیلی گناه کرده بودم، ولی از این میترسم که روز قیامت خدا پیش مخلوق و پیش انبیا، پیش پدر و مادرم، پیش دوستانم مرا شرمنده نکند. من برش گفتم جوان فدای تو توبه کردی؟ گفت من توبه کردم. من گفتم برادر روز قیامت حتی خدا پرسانم نمی کند و برایت میگوید بنده هم برو به جنت، یک بار پرسان نمی کند. از شراب، از زنایی که توبه کردی پرسان نمی شود. ولی اونهایی که توبه نکردن. شاهد سوم: مجرمان
فرشتگان را تکذیب کردن، اعضا و جوارح خود را تکذیب میکنن. الله جل مجده روز قیامت رسول الله صلی الله علیه و سلم را طلب میکنه. سوم شاهد پیامبر است. کس جرأت دارد، زن جرأت دارد، جوان جرأت دارد، عالم جرأت دارد، معلم جرأت دارد که به رسول الله بگوید دروغ میگی؟ این جرأت را کسی به خود میدهد که به پیامبر محبوب ما، به پاکترین مرد روی زمین، به مشفقترین مرد روی زمین، به مهربانترین مرد روی زمین برش بگوید که یا رسول الله نعوذ بالله تو دروغ میگی. وقت رسول الله را پیش میکنه، این مجرم دیگر راه نداره، سرش پایین. کی میتونه که به رسول الله بگوید نه نکردی؟ شاهد سوم رسول الله صلی الله علیه و سلم. الله میگه فکیف اذا جئنا من کل امت بشهید. چی حال خواهد داشتن ملت هایی که از میانشان پیامبرانشان را شاهد در میانشان میآوریم. و جئنا بک علی هؤلاء شهیدا. و در میان یا رسول الله تو را در میان امت خودت شاهد میآورم که شاهدی بدهد. این سوم شاهد. چهارم شاهد او را خود شما میفهمین کی است؟ الله. الله دروغ میگه؟ نعوذ بالله. الله جانان و مهربان، الله کریم و رحمان، الله ذوالجلال و الاکرام، اللهی که قلبای شما را نرم کرده و چشمان شما را پر از اشک کرده است. اللهی که از راه دور در این سردی و خنک شما را اینجا کشانده. چقدر سخت است که روز قیامت به بنده بگوید بندم چرا کردی؟ امین چرا کردی؟ جواب من و تو چی است؟ اگر به من بگوید، به تو بگوید، به خواهر بگوید، به مادر بگوید چرا کردی، جواب چی داریم ما؟ بنان عزیز دل، وقتم به پایان رسید. سیدنا علی رضی الله تعالی عنه را روز نوروز کسی برش یک تحفه آورد، کمی شیرینی برش داد. حضرت علی رضی الله تعالی عنه پرسان کرد برای چی است؟ گفت امروز روز نوروز است. فرمود نیروزنا کل یوم. سیدنا علی رضی الله تعالی عنه فرمود نوروز ما همه روز است. ما هر روزی که خدا را پرستش کنیم روز نوروز ما است. ما یک روز به نام نوروز نمیشناسیم. امروز نوروز ما تو نیست، با آواز بلند بشو. اگر همینجا توبه دست جمعی بکنیم نوروز ما نیست که الله با آب رحمت خود من تو را شستشو بدهد. پس چیزی به نام نوروز، ولنتاین، روز زن، روز مادر، روز پدر، سالگیره در اسلام جا ندارد. عزیز من، جوان من، از قلبت محبت اینها را بکش. نشود که باز همسرت برایت بگوید فرزندم سالگیریش از یک دانه کیک بیار، یا روز به نام روز شش دارن. این شش که به وجود آورده، این شش از کجا آمده است؟ چیزی به نام روز شش نیست. برو یک کیک بیاور، تو برش بگویی که دین نمیخواهد، بگوید برو پشت ملاها نگرد. در او برش بگو که من از خدا میترسم همسرم. من تو را گرفتم که به من کمک کنی به رسیدن به خدا. من تو را نگرفتم از این که مرا از خدا ببری. همسرم تو چگونه میگویی به من کیک بر، در حالی که میدانی الله از من خشمگین میشود؟ پس الله به کل ما توفیق عمل نصیب بگرداند. رمضان آمد، هنوز همسایش که در کنارش هست آرامش ندارد. رمضان آمد، هنوز هم حرام میخورد. رمضان آمد، هنوز قلبش گرایش و میلان به سوی گناه دارد. رمضان آمد، هنوز دستش بطش گناه دارد. رمضان آمد، قدمش هنوز مشی به سوی گناه دارد. اگر ما از این گروه هستیم
من خود شخصا خود را فکر میکنم از این گروه باش. آیا ما تغییر کردیم؟ هر کدام ما باید فکر کنیم آیا تغییر کردیم؟ رمضان برای تغییر آمد، برای که ما را مشتاق بگرداند، محبت الله در قلب ما موج بزند، چشمهای ما پر از اشک شود، در سینه های ما درد پیدا شود، در وقت افطاری قطرات اشک ما جاری باشد، در وقت تهجد اشک ما جاری باشد، هر وقتی که دست بلند میکنیم اشک ما جاری باشد که ای الله ما خیلی کردیم و پوشیدیم، ما خیلی کردیم رسوا نکردیم. پروردگارا این ماه آمد، ما میخوایم خوب شویم، بنده تو شویم، بنده خوب تو شویم. خدایا گرچه نواقصی و عیوب ما زیاد است، خدایا ما به درگاه تو آمدیم، دست ما را بگیر. من به همین مناسبت که آیا از گروه دوم غافلان هستیم یا مشتاقان؟ الله اکبر. مشتاقان چی کسانی هستند؟ مشتاقان کسانی هستند که وقت ماه مبارک رمضان می آید هر لحظه توبه، هر لحظه گریه، هر لحظه ندامت و پشیمانی از گناه، هر لحظه حرکت به سوی خدا، هر لحظه درود بر رسول معظم اسلام صلی الله علیه و سلم. اگر برادرش در شهر به او تکر میزند، او با تبسم به طرفش نگاه میکند، میگوید من روزه هستم. اگر همسرش دیگ درست پخته نکرده، برایش میگوید مشکل ندارد، چون این ماه خیلی مبارک است، به خاطر این ماه متعفو میکنم. چون این ماه برای نیک شدن اخلاق من آمده. اگر قرار است اخلاق من درست نشود، رویه من درست نشود، کردار من درست نشود، رفتار من با برادر و همسایه درست نشود، پدر و مادر هر روز دست و پایش بوسیده نشود و پدرجان و مادرجان را در ماه مبارک رمضان گفته نشود که پدرجان، مادرجان چقدر با ما زحمت کردی، چقدر با ما تلاش کردیم، شبها نخوابیدی، ما را بزرگ کردی، بسیار رنج دادیم، پدرجان، مادرجان خیلی رنجش کشیدی از دست ما. چی می شود که یک دعا در حق فرزندتان بکنی؟ یک دعا در حق فرزندتان بکو که خدایا فرزند مرا صالح بگردان، یا الله فرزند مرا دیندار بگردان، یا الله گناهانی که فرزند من انجام داده پروردگار همه ایش را عفو بکن. دعای پدر و مادر در حق فرزند مثل دعای نبی در حق امتش است، مثل دعای نبی در حق امتش است. پیامبر صلی الله علیه و سلم فرمود 3 دعا شک در اجابتش نیست. این شک در اجابتش نیست. یکی دعای پدر و مادر. وقت پدر و مادر دست بلند میکند به سوی الله، پروردگار فرزند من نیک بگردان، خدایا فرزند من صالح بگردان، الله دعای پدر و مادر را قبول میکند. پدران عزیز، مادران گرامی که آواز مرا میشنوین، برای تغییر فرزندانتان و دخترانتان، پسرانتان در این ماه مبارک رمضان دعا کنید. و دعای مسافر رد نمی شود، دعای مظلوم رد نمی شود. دوستان، عنوانی که من تهیه دیدم که خدمت شما عزیزان عرض کنم که چون در دهه با آواز بلند میشتم، در کدام دهه قرار دادیم؟ دهه مغفرت. پس عنوانم تهیه کردم توبه کنندگان محبوب رب العزت و الجلال هستند. توبه کنندگان محبوب رب العزت و الجلال هستند. من خواستم او برادری که خیلی ناامید بود، او جوانی که خیلی ناامید بود، او خواهر و مادری که خیلی ناامید است که خیلی گناه کردم من، آیا خدا مرا میبخشه؟ یا ما از راههای خیلی دور آمدیم و امید ای که پروردگار ما را غریق رحمت خیش بگرداند؟ آیا پروردگار ما را میبخشه؟ آیا اگر 11 روز تغییر نکردیم، روزه در 11 روز گرفتیم هنوز چشم چرانی کردیم، در 11 روز روزه گرفتیم هنوز موسیقی شنیدیم، در 11 روز روزه گرفتیم هنوز دست از حرام بر نداشتیم، آیا خدا ما را میپذیره؟ آیا پروردگار توبه ما را قبول میکند؟ به یک جمله براتان میگویم عزیزان من، الله آغوش رحمتش بر روی کل ما باز است. بگوین الله اکبر.
آغوش رحمت بر روی ما باز است. آیه‌ای که خواندم خیلی جالب است. این آیه بسیار جالب است. آیه 49 سوره حجر است. الله جل مجده می فرماید: نبئ عبادی انی انا الغفور الرحیم. یا بار بار باید بخوانیم. نبئ عبادی انی انا الغفور الرحیم. خبر بدین بندگان مرا، خبر بدین اونهایی که گناه کردن، اونهایی که شراب نوشیدن، اونهایی که زنا کردن، اونهایی که قتل کردن، اونهایی که پدر و مادر را آزار دادن، اونهایی که به دین توهین کردن، اگر توبه کردن، اگر دست از گناه برداشتن، برشان خبر بده انی انا الغفور الرحیم، من پروردگار عالم بخشنده و مهربان هستم، او را می بخشم. بخشنده و مهربان هستم، او را می بخشم. و آیه بعد میگه و ان عذابی هو العذاب الالیم. یقینا عذاب من هم عذاب بسیار دردناک است. عذاب من بسیار عذاب علیم است و خطرناک است. دوستان من، 91 مرتبه در قرآن لفظ غفور آمده. چند مرتبه؟ 91 مرتبه. 91 مرتبه در قرآن الله نام غفور خود را ذکر کرده، یعنی خدا بخشنده است. 5 جای در قرآن لفظ غفار می آید، صیغه مبالغه، پروردگار بسیار بخشنده است. و 80 جای در قرآن لفظ توبه می آید و قبولیت توبه می آید. 80 جای در قرآن لفظ توبه و قبولیت توبه می آید. سروران من، توبه بسیار مردم تصور میکنن و فکر میکنن که توبه را کسی بکنه که گناه میکند، توبه را کسی بکند که شراب می نوشد، توبه را کسی بکند که زنا کرده، توبه را کسی بکند که دروغ گفته. از شما پرسان میکنم، از ما شروع، در مجلس ما کسی بیگناه هست؟ خیلی کمرنگ میگین، کمک کنین. هست؟ نیست. هیچ کس بیگناه نیست. کل ما گناه کردیم، ولی امین الان در کجا قرار داریم؟ خانه الله، خانه الله جل جلاله. پس وقت کل ما گناهگار هستیم، کل ما امروز توبه میکنیم، همه ما امروز استغفار طلب میکنیم، همه ما امروز میریم به پیشگاه حضرت حق سبحانه و تعالی. خدایا کردیم، بار بار کردیم، تو پوشیدی، بار بار کردیم، تو رسوا نکردی، بار بار کردیم، نعمت از ما نگرفتی، بار بار کردیم، هنوز چشم ما کار میدهد، بار بار کردیم، هنوز گوش ما میشنود، بار بار کردیم، هنوز دست ما شل نشده، بار بار کردیم، هنوز ما را رسوای تلویزیونی نکردی. خیلی ها رسوا شدن، پروردگار هنوز ستر تو بر سر ما هست. خدایا ما امروز آمدیم به در تو، به ما توبه نصیب بگردان، به ما توبه نصیب بگردان. الله اکبر. ایره باز گوش دل بشنوین که خیلی جالب است. رسول معظم اسلام صلی الله علیه و سلم، محبوب رب العالمین، کسی که نه گناه قبلی داشت نه گناه بعدی، کسی که الله اعلان کرده ای رسول صلی الله علیه و سلم تو معصوم هستی. معصوم کسی را میگه که از گناه خود خدا او را حفظ کرده باشد. پیامبر گناه نکرده، نه گناه کبیره انجام داده نه گناه صغیره. گرچه اختلاف علماست که آیا انبیا صغایر از پیششان انجام میپذیره یا نمیپذیره. خب به هر تقدیر پیامبر ما صلی الله علیه و سلم معصوم از گناه است. در حدیث امام مسلم کتاب توبه حدیث 2702 هست، رسول پاک صلی الله علیه و سلم فرمود یا ایها الناس، ای مردم، ای مردم، ای امتان من، توبوا الی الله، ای مردم به سوی خدا رجوع کنین، به سوی خدا بازگشت بکنین، توبه بکنین. علما میگن توبه واجب هست. چرا؟ صیغه امر هم در قرآن آمده و هم در حدیث رسول صلی الله علیه و سلم. این یک فرض مستقل است.
توبه کردن فرض مستقل هست، واجب هست. الله فرمود و توبو الی الله، ای بندگان من توبه کنین. و توبو الی الله جمیعا، کل شما توبه بکنین. ایها المؤمنون، ای مؤمنان، لعلکم تفلحون، تا شما رستگار شوید. رسول پاک صلی الله علیه وسلم فرمود یا ایها الناس توبوا الی الله، ای مردم توبه کنین. فانی اتوب فی اليوم الیه 100 مره، ای امت من محمد امین صلی الله علیه و سلم، من که فخر موجودات هستم، من که افضل من الرسل هستم، این را من میگویم. رسول صلی الله علیه و سلم افضل من الرسل بود، قرآن بیان میکند او را. سرتاج کل انبیا بود، سید و سالار انبیا بود، امام کل انبیا بود. رسول خدا میفرماید ای امت من توبه بکنین. چرا؟ که من محمد هر روز 100 بار توبه میکنم. الله اکبر. رسول خدا 100 بار توبه میکند، 100 بار توبه میکند. میدانین انسان ها در گناه دو قسم هستند، یکی مؤمنان هستند، یکی منافقین هستند. حالا بیاییم یک چک بکنیم که در کدام قطار ما و شما قرار داریم. اونهایی که مؤمن هستند وقتی یک گناهی بسیار جزئی از پیششان سر میزنه، یک گناهی بسیار کوچک از پیششان سر میزنه، بسیار گناه جزئی هست، اینقدر شرم و حیای پروردگار سر وجودشان نمیگیره که دست و پایشان بلرزه میآید. دست و پایشان میلرزه که ما نافرمانی کی را کردیم، نافرمانی الله را. میدانین روز قیامت الله جل مجده وقتی بنده را در پیش روی خود قرار میدهد میگوید اما استحییت تعصینی، بندیم از ما شرم نکردی؟ بندیم از ما حیا نکردی؟ بندیم از پدرت شرمیدی، از امام مسجد شرمیدی، از زنت شرمیدی، از رفیقت شرمیدی، دروازه را بسته کردی، از پیش چشم همه خود را کنار کشیدی. اما استحییت تعصینی، از من نشرمیدی؟ حین اغلقت الابواب، زمانی که دروازه ها را بسته کردی ندانستی که یک ذات تو را میبیند. الم یعلم بان الله یراه، تو نمیدانستی که خدا تو را میبیند. اما استحییت تعصینی، اما استحییت تعصینی، از من نشرمیدی؟ اذا ما قال لی ربی، وقتی که مرا میگفتی رب من، خدای من، پروردگار من، وقتی گناه را انجام میدادی از من نشرمیدی؟ ما چی جواب داریم به پیشگاه حضرت حق سبحانه و تعالی در روز آخرت؟ و تخفی ذنوب عن خلقی، گناه ها را از بنده های ما مخفی میکردی ولی از من شرم نداشتی. ای به یک طرف لذت گناه را قرار بدهیم، به یک طرف خوف خدا را قرار بدهیم. ما امروز از هر چیزی میترسیم. ما از تاریکی شب میترسیم، از مار و گژدم میترسیم، از کامراهای مخفی میترسیم، از پلیس میترسیم، از کسی که سلاح داره میترسیم، از آواز مرمی میترسیم. اما کدام وقت فکر کردی که چند فیصد از خدا میترسیم؟ ما چقدر ترس خدا به قلب ما هست. 5 دقیقه لذت خوف خدا را از قلب ما میکشد. در 5 دقیقه لذت این طرف لذت مقایسه بکن با خوف خدا که ما وقت به گناه آغشته میشیم، گناه میکنیم، 5 دقیقه لذت دارد هر گناه، ولی بعدش چی میشود؟ چقدر پشیمان میشی؟ رسول صلی الله علیه و سلم فرمود اونهایی که فاسقان هستند، فاجران هستند، منافقان هستند، صفتشان این است که وقت گناه انجام میدهند، وقت گناه از پیششان صادر میشود، آنقدر بی‌پروا هستند، باکی ندارند، مثل که مگس از پیش بینیشان رد شده باشد. ای گناه که میکنیم، اگر به خدا پناه ببریم که گناه نکنیم، گناه میکنیم چون جایز و خطا هستیم. ولی مهم اینجاست که بعد از این که گناه را انجام دادی متوجه قلبت یک بار شو که قلبت نسبت به گناهی که انجام دادی چه عکس العمل نشان میدهد. آیا قلبت میلرزد در درونت؟
آیا پشیمانی برات پیدا شده؟ آیا ندامت برات پیدا شده؟ آیا شرمنده شدی؟ آیا خجالت شدی؟ براتان نگفته بودم عتبه غلام در زمستانی که بسیار هوا سرد بود یک جای استاد شده بود در میان راه، قطرات عرق از جبینش از سر و صورتش میچکید. کسی برش گفت که این زمستان سرد است که این هوای سرد است که تو عرق کردی؟ گفت این عرق خجالتی هست، این عرق حیاست، این عرق شرمندگی است. گفت برای چی میشرمی؟ گفت در همین جا نافرمانی خدا را کرده بودم. وقتی الان اینجا استاد هستم از این میترسم که روز قیامت خدا همین مکان را حاضر کند برای من بگوید ای عتبه مگر منو فراموش کرده بودی؟ چطور در اینجا نافرمانی مرا کردی؟ هر کدام ما در یک نقطه گناه میکنیم و در یک نقطه گناه کردیم. ببینین بزرگان دین چقدر حالات دیگری داشتن، در اون موقعیت و مکانی که توبه کرده بودن، ولی در مکانی که گناه کرده بودن هر وقت قرار میگرفتن عرق میکردن، دست و پایشون به لرزه میآمد، دست و پایشون به لرزه میآمد. بناهن سروران من، عنوان صحبت توبه کنندگان محبوب رب العزت و الجلال هستند. شما اگر آیه 112 سوره توبه را بخوانید، الله جل مجدود چی میفرماید؟ بسم الله الرحمن الرحیم التائبون العابدون الحامدون. الله اکبر. التائبون العابدون الحامدون، توبه کنندگان. در اول آیه الله چی میگه؟ توبه کنندگان. بعدش میگه عبادت کنندگان. چرا؟ مفسرین رمز بیان میکنن چرا الله توبه کنندگان رو مقدم ذکر میکند. میگه به خاطری که بنده ای که توبه کرده خجالت نخوره که من گناه کرده بودم. بندی که توبه کرده خجالت نخوره که من گناه کرده بودم. یک روز حضرت عمر خبر به پیامبر بزرگوار ما صلی الله علیه و سلم رسید. با آواز بلند زمزمه بکنین صلی الله علیه و سلم. یا رسول الله عمر گریه داره، یا رسول الله عمر خیلی گریه کرده، از صبح گریه میکنه تا این دم. رسول پاک صلی الله علیه و سلم چون دوست داره گلهای نازنین خود را، چون دوست داره عمری که سر تا پا ایمان بود از جای خود بلند میشود که برود سراغ عمر چرا گریه میکند، میآید به سراغ حضرت عمر میگوید عمر جان چرا گریه میکنی؟ تمام روز خبر شدم گریه کردی. یا رسول الله مرا امروز یک چیز آزار داد، مرا امروز یک چیز قلب مرا ناآرام کرده است، اشک من آرام نمی شود، دست و پای من بلرزه است. عمر جان چرا گریه میکنی؟ چی چیز تو را ناآرام کرده؟ حضرت عمر میگه یا رسول الله صلی الله علیه و سلم مرا این ناآرام کرده که اگر در روز قیامت حضرت حق سبحانه مرا این ناآرام کرده اگر حضرت حق سبحانه و تعالی در روز قیامت مرا پیش خود استاد بکند، به من بگوید ای عمر مگر به تو عقل نداده بودم؟ مگر من تو را خم نکرده بودم؟ مگر نعمت ها از من نبود؟ مگر جان را من برای تو نداده بودم؟ مگر پدر و مادر را من نداده بودم؟ مگر فرزندان را به تو من نداده بودم؟ اون قوت و انرژی را به تو من نداده بودم؟ ای عمر با این عقلی که تو داشتی چگونه نافرمانی مرا کردی؟ چگونه از من حیا نکردی و شر نکردی، گناه کردی؟ حضرت عمر سوز قبل از اسلام خود را میخورد، گناهایی که قبل از اسلام انجام داده عمر را دیگرگون کرده، در حالی که عمر میداند هر که مسلمان شود کل گناهان او را خدا میبخشد. وقتی این سخن از زبان عمر کنده می شود رسول خدا هم به گریه می شود. بعد نگاه می کند به حضرت عمر میگوید عمر جان تو نگران نباش، خدا با هر که آشتی بکند در روز قیامت او را بی آبرو نمی کند. بیاییم که با خدای خدا آشتی کنیم امروز، بیاییم که با پروردگار خود صلح کنیم امروز، بیاییم که توبه کنیم به الله، بگوییم خدایا
همون قسمی که در دنیا رسول خدا گناهان ما را ندید، یا الله در روز قیامت ما را به پیش محبوب ما رسول الله بیابرو مگردان، به پیش انبیا بیابرو مگردان. الله اکبر. حضرت عمر میگوید من از این شرم دارم که در روز قیامت الله پرسان کنه عمر به اون عقلی که تو داشتی چگونه نافرمانی الله را کردی؟ بیاییم سروران من که ما توبه بکنیم. توبه الله جل مجدو فرمود التائبون، توبه کنندگان. چقدر ما را دوست داره، چقدر به ما عشق می‌ورزد، چقدر ابراز محبت میکنه. در آیه 222 سوره بقره چی میفرماید الله؟ ای جوانی که تا این دم توبه نکرده بودی دستت به گناه آلوده بود. ای خواهر، ای مادری که تا این دم از خدا بریده بودی، به خدا پشت کرده بودی، این آیه را گوش کن، این آیه را گوش کن و محبت پروردگار را نسبت به خودت ببین. ایره به شرابی هم اعلان میکنه، به زناکار هم اعلان میکنه، به دزدم اعلان میکنه، به کوتاه طریق هم اعلان میکنه، به خائن هم اعلان میکنه، به سودخور هم اعلان میکنه، به شرابی و قاتل هم اعلان میکنه. حضرت حق سبحانه و تعالی ان الله يحب التوابین و يحب المتطهرین. ان الله يحب التوابین، یقینا بدون شک الله توبه کنندگان را محبوب خود می‌دارد و می‌گرداند. بگوین الله اکبر. توبه کنندگان محبوب الله هستند. ان الله يحب التوابین، خدا زناکاری که توبه کرده دوست دارد، شرابی که توبه کرده دوست دارد، روزخوری که توبه کرده دوست دارد، کسی که ترک نماز کرده و توبه کرده دوستش دارد. ان الله يحب التوابین، خداوند توبه کنندگان را دوست دارد. اینم کافی نیست، شاید به دل ما این سخن بگذره که خدایا ما خود توبه کرده بودیم، با کردیم، خدایا خود ما بار توبه کردیم، بار گناه کردیم. شاید به ذهن ما بگرده که خدایا ما بار توبه کردیم و بار شکستیم. الله جل مجدو هیچ وقت قلب بنده را نمی شکناند. و ما هستیم که همیشه پروردگار خود را به گناه خود آزار میدیم. در آیه 25 سوره اسراء الله جل مجدو یک اعلان دیگر دارد به اونهایی که بار توبه کردن و بار گناه کردن. میفرماید انه کان للأوابین غفورا. الله اکبر. سعید ابن مسیب که از شخصیت‌های برجسته امت است، که از علمای پیشتاز و نخبه امت است، و در ذیل این آیه می فرماید انه کان للأوابین غفورا، یقینا پروردگار برای اونهایی که اواب هستند غفور است و بخشنده و مهربان است. سعید ابن مسیب میگوید اونها چی کسانی هستند؟ میگه اونهایی کسانی هستند که یذنبوا فیستغفروا، یذنبوا فیستغفروا، گناه میکنند توبه میکنند، گناه میکنند توبه میکنند. الله به اونها هم اعلان کرده که ای بندگان من نومید نشوین، 100 بار اگر توبه شکستی بازا. الله اکبر، الله اکبر. گر تو طلبی داری بیداری شبها کو، با ذکر خدا بودن در
در خلوت تنها کو. بسیار گناه کردی از حق تو نترسیدی، بسیار گناه کردی از حق تو نترسیدی. از ترس عذاب حق نالیدن شبها کو. چون گوی تو یا الله، الله اکبر، چون گوی تو یا الله گویم به تو لبیک. این بنده نوازی ها جز حضرت ما را کو. وقتی قلب زن خود را میشکنانیم چند بار برش میگیم یک گلاس آب بده و ما نمیدهد. وقتی فرزند قلب پدر و مادر را میشکناند سلام میدهد، پدر و مادر جواب سلام نمیدهد. یک بار بیا یک شناخت از این محبوب خود پیدا بکنیم. الله جل مجده میفرماید ای بنده من اگر یک بار بگوی الله 70 بار به تو میگم لبیک عبدی لبیک عبدی لبیک عبدی. بنده من چی میخواهی؟ بیاییم که توبه کنیم، بیاییم که محبوب حضرت حق سبحانه و تعالی شویم. این قطرات اشکی که ما میریزانیم خیلی ارزش داره، خیلی قیمت داره. باور بکنین وقتی در ذخایر حدیث داخل میشویم، وقتی کتابهای توبه کتابهای حدیث را بررسی میکنیم، به احادیث سر میخوریم، احادیث را میبینیم که درون عالم پر از امید می شود که چقدر خدای مهربان دارم من، چقدر خدای کریم دارم من که در هیچ لحظه زندگی من و تو را یک بار هم که شدن امید نمی کند. من یک حدیث بعد از این که حدیث را دیدم، شاید 1 سال قبل دیده باشم این حدیث را، کل یأس و ناامیدی من دور شد. ولی بسیار مردم ها چی میگن؟ خدا ما را نمی بخشد. برادران من این کلمه کفر است. چطور به خدا گمان بد میکنی؟ چطور به او جانان گمان بد میکنی؟ میگه خدا من نمیبخشه، یا مردم میگن خدا فلانی را نمیبخشه. عزیز من قاضی نشویم من و تو خود را دخالت به رحمت خدا نگردانیم دخیل. الله هر کسی را که بخواهد میبخشد. این حدیث را خوب گوش کنین، حدیث ضعیف هم نیست، حدیث 2749 مسلم از کتاب توبه می آورد. رسول معظم اسلام سوگن یاد می کند. راوی حدیث ابو هریره هست رضی الله تعالی عنه. یک دفعه با آواز بلند بگین صلی الله علیه و سلم. رسول صلی الله علیه و سلم فرمود، کل عزیزا خوب گوش کنن، خواهرای من که آواز مرا میشنون خوب گوش کنن. فرمود والذی نفس بیده، قسم به آن ذاتی که نفس من محمد صلی الله علیه و سلم به ید بلا کیف اوست، لو لم تذنبوا ای امتان من، ای یاران من، ای اصحاب من، ای گناهگاران، ای روسیایان، ای کسانانی که با چرک گناه قلبهای خود را سیاه کردین. الله چی می فرماید؟ لو لم تذنبوا، اگر شما گناه نکنین، اگر شما گناه نکنین، اگر شما خطا نکنین. این را بگویم، خدا به واسطه رسول صلی الله علیه و سلم تشویق به گناه ما را نمی کند. این حدیث ظاهر چیزی تو معلوم می شود که خدا به ما گفته باشه گناه بکنین. نه، خدا تشویق به گناه نمی کند، هیچ وقت راضی نیست از بنده گناه را، اما رحمت خود را، غفاریت خود را، مهربان بودن خود را به نمایش میگذارد به کل بشریت که اصلا یأس و ناامیدی صفت کفار است. ناامید نشوی بنده. لو لم تذنبوا، اگر گناه نکنین، لذهب الله بكم، شما را خدا از زمین برمی‌داره. اگر شما گناه نکنین، خداوند شما را از زمین برمی‌داره، شما را دور میکنه. ولجاء بقوم، خدا قوم را میآورد.
یذنبون که گناه بکنن، فیستغفرون از خدا طلب بخشش بخواهن، فیغفر لهم خدا اونها را ببخشد. الله اکبر. اگر گناه نکنین خدا شما را از روی زمین پاک میکنه و قوم را میاره که گناه بکنن و استغفار طلب بکنن و خدا اونها را ببخشه. معنای حدیث این نیست که شما گناه بکنین. معنای حدیث این است که ای بنده من، اگر در پرتگاه سقوط هستی، اگر کل دروازه های دنیا برایت بسته شده، اگر به شراب معتاد شدی، اگر به زنا معتاد شدی، ناامید نشو. از هر مسیری که بر بگردی و یک بار توبه کنی، من تو را میبخشم. من تو را میبخشم. این اندازه الله کریم و مهربان است. یک حدیث را 2 ماه قبل خوانده بودم برای شما. در روز قیامت بنده را وقت پیش میکند به پیشگاه حضرت حق سبحانه و تعالی. یه حدیث در بخاری از 6070 رقم حدیث است. 2441 در جای دیگری بخاری این حدیث می آید. حدیثم حدیث امام بخاری هست. حدیثم حدیث صحیح هست. حضرت عبدالله ابن عمر راوی حدیث است. میگه در روز قیامت گناهگارانی که توبه کردن، گناهگارانی که مثل شما عزیزان اشک ریختاندن، فیدن الله، روز قیامت الله جل مجده امین بنده مؤمن خود را که گناه کرده و پیشگاه خود حاضر میکند، به خود نزدیک میکند و یک پرده کلان به پشت سر آویزان میکند که دیگر خلایق نبیند. الله اکبر. کسی دیگر نبیند. بعد به بنده رو میکند، میگوید بنده من، اتذکر لیلت کذا، فلانی شب که گناه کردی یادت هست؟ اتذکر یوم کذا، در فلانی روز که گناه کردی یادت هست؟ اتعرف ذنب کذا، فلانی گناه که از تو صادر شد به یادت هست؟ اما عملت کذا، آیا فلانی گناه را انجام ندادی؟ بنده میگوید نعم یا ربی، نعم خدایا کردم، خدایا کردم. هر گناهی که الله جل مجده به بنده پیش میکند، بنده میگوید پروردگارا کردم. فیکرره، کلش اقرار میکند. همه گناهان یکی پای هم اقرار میکند. و رأى نفسه قد هلک، وقتی گناه ها را یکی پای دیگر به پروردگار اقرار میکند، این بنده به خودش میگوید هلاک شدی، نابود شدی، الان به عذاب خدا گرفتار میشوی. کل گناهان تو را پروردگار شمار کرده بوده، هیچ نمار. الله جل مجده رحمت بلا کیف خود را به سر شانه های همین بنده می آورد. بعد برای بنده میگوید فسترتها علیک فی الدنیا، ای بندیم در دنیا کردی، او را پت کردم کسی ندید. فسترتها علیک فی الدنیا، ای بندیم در دنیا انجام دادی، پتش کردم کسی ندید. و انا اغفرها لك اليوم، ای بنده ام نگران نشو، امروز هم تو را میبخشم، برو به جنت. الله اکبر. فسترتها علیک فی الدنیا، یکی از علامه هایی که توبه من تو قبول می شود امین است که تا هنوز گناه ما فاش نشده، تا هنوز رسوا نشدیم، تا هنوز پرده پروردگار از پیش گناهان ما برداشته نشده که مردم ما را ببینن، مردم ما را ببینن. تا ایدم که پوشیده، بدانی که روز قیامت هم می پوشه. اگر توبه کردیم روز قیامت هم می پوشه. فسترتها علیک فی الدنیا، در دنیا گناهانت پوشیدم. و انا اغفرها لك اليوم، امروز هم گناهانت را می پوشم. به خدا قسم از هر مسیر، حتی اگر به لبان یک جوان گلاس شراب باشد، همون جا از صمیم قلب تصمیم بگیرد که خدایا توبه کردم، الله می بخشد. امام حافظ ابن قیم جوزیه رحمت الله علیه از علمای اخلاق است، در یکی از کتابه های خودش داستان عجیب را می آورد. میگه تاجر بود در بصره، تاجر بود، جوان بود، با شهوت بود، با انرژی بود، پول داشت، جوانی داشت، ثروت داشت، نام داشت، شهرت داشت، همه چیز داشت. خبر شد که در فلانی جا یک کنیز بسیار زیبا صورت که خوب میخواند، خوب مینوازد، خوب میرقصد، در فلانی جای
و فروش گذاشته شده. این تاجر سریعا حرکت کرد، آمد در همون محلی که این دختر را قیمت گذاری میکردن. آمد به صاحب این کنیز گفت که من میخوام کنیز تو را بخرم. صاحب کنیز گفت که اگر کنیز مرا میخری قیمتش به اندازه وزنش طلا هست. چرا؟ این اندازه کنیز زیبا در زندگیت هم ندیدی. آواز عجیبی دارد، ترنم عجیبی دارد، نغمه عجیبی دارد، رقص عجیبی دارد، اشوهگری ها دارد، چشمه ها را به طرف خود خیره می کند. این قسم دختر زیبا در زندگیت هم ندیدی. اگر میخوایی بخری به اندازه وزنش طلا بدی. جوان سرمست بود. امروز هستن بسیاری کسانان میگه پول دارم، هر کاری که بخواهم میکنم با پول خود. نه، پول مال من و تو نیست. این پول امانت الهی است به دست من و تو. چرا بعد از این که داخل قبر گذاشته شدیم صدا نمیزنیم که پول داریم؟ چون از ما نبوده. چرا داخل قبر، چرا بعد از این که اسرائیل میآید صدا نمیزنیم که ثروت داریم، پول داریم؟ چون مال ما نیست، امانت خداست. امتحان میکنه چیکار میکنیم با اون پول. بعد از این که این دختر را با وزن طلا خرید، در یک کشتی مسافربری حرکت کردن. کشتی در مسیر دریا بود. یک بار همین جوانی که به وزن طلا این کنیز را خریده بود به کنیز گفت الان نوبت توست، از جای خود بلند شو، بخوان، برقص که ما را دیوانه خود بکنی، اشوهگری ها بکن که من به اندازه وزن تو طلا دادم. باید تمام اون بغضی که در سینه من از اون پولی که از دست من رفته امروز کل اونها را از سینه من بیرون کنی. مرا شاد بگردان، ما را به شاش بگردان، کل سرنشینان کشتی را به شاش و شاد بگردان. شروع کرد این دختر به رقصیدن، خوب میخواند و خوب میرقصید. در همین میان کشتی حافظ ابن قیم جوزیه رحمت الله علیه میگه یک حافظ قرآن بود. حافظان قرآن قدر خود را بشناسید. الله اکبر، چه جایگاهی الله به حافظ قرآن داده. صدیق اکبر رضی الله تعالی عنه میفرماید کسی را که خدا قرآن داده چی نداده، کسی را که خدا قرآن نداده چی داده. ای قاری صاحبای عزیز، قدر خود را بشناسید که از بالاترین جایگاه و پیشگاه حضرت حق سبحانه و تعالی برخوردار هستید. یک حافظ قرآن هم داخل کشتی نشسته بود. حافظ قرآن نزدیک شد به همین تاجری که این پول گزاف این کنیز را خریده بود. تاجر به طرف این حافظ قرآن نگاه کرد، این جوان سرمست. برای حافظ قرآن میگه، گفت آیا در زندگی تا هنوز چنین آواز زیبا و ترنم زیبا و نغمه زیبا و سرود زیبا و رقص زیبا دیده بودی؟ حافظ قرآن به طرف این تاجر نگاه کرد، گفت بله، از این بالاترش دیدی. گفت در کجاست؟ من به اندازه وزن از این طلا دادم. اگر از این زیبا صورت، از این زیبا صوت پیدا بکنی من 2 وزنش طلا میدهم، 2 وزن خودش. حافظ قرآن گفت اون من هستم که از این زیبا میخوانم. الله اکبر. جام شراب به دست این جوان سرمست که پول داره، ثروت داره، دیوانیش کرده، امانت خدا را مال خود دانسته، گلاس شراب به دستش است. به این حافظ قرآن گفت اگر تو این کار را بکنی من 2 وزن این کنیز یا 2 وزن خودت به تو طلا میدهم. گفت الان گوش کن. بسم الله الرحمن الرحیم. قل متاع الدنیا قلیل والآخرة خیر لمن اتقى ولا تظلمون فتیلا. الله اکبر. این ترنم وقتی از حنجره قاری بیرون شد به اون آواز زیبایش، الله چی میگه؟ قل متاع الدنیا قلیل. کالای دنیا، زرق و برق دنیا، مال دنیا هرچی بیشتر باشد الله میفرماید اندک است. والآخرة خیر لمن اتقى. آخرت بهتر است برای متقیان. این مثل صاعقه به قلب این تاجر نشست، وجودش را تکان داد. گفت چه آوازه، چه کلامی هست، چه ترنمی هست، دیگر نداری بخوانی؟ گفت هست. گفت بخوان.
گفت وقل الحق من ربكم فمن شاء فلیؤمن ومن شاء فلیکفر. بگو قرآن کلام حق است، پس کسی که ایمان می آورد ایمان بیاورد و کسی که کافر می شود کافر شود. اونی که کافر می شود عذاب پروردگار و آتش جهنم آماده برای اون هست. گیلاس شراب را به زمین زد، دست و پایش به لرزه آمد، گریه می کرد. گفت از این بیشتر نداری بخوانی؟ گفت دارم. خلاص نشده. گفت بخوان، این را هم برای شما من میخوانم. عجیب آیه است عزیز من، آیه 53 سوره زمر. واه چقدر خوشحال میکنه انسان وقت ترجمه این آیه را آدم میفهمه. الله چی میفرماید؟ قل یا عبادی الذین اسرفوا علی انفسهم لا تقنطوا من رحمت الله إن الله يغفر الذنوب جميعا إنه هو الغفور الرحيم. قل بگو ای محمد امین صلی الله علیه و سلم، قل بگو به کل گناهگاران، بونهایی که اسراف کردن، بونهایی که ستم کردن بر نفسان خود، بونهایی که روحای خود را سیاه کردن به گناه. قل یا عبادی الذین اسرفوا، برای بندگان من که گناه کردن. قل لعبادی الذین، برای بندگان من. الله میفرماید برای بندگان من بگو. ای گناهگار، الله تو را بنده خود گفته. برای بندگان من بگو، اونهایی که اسرفوا علی انفسهم، اسراف کردن، ستم کردن، گناه کردن بر نفسای خودشان. برشان چی بگو؟ برشان این جمله را بگو: لا تقنطوا من رحمت الله. از رحمت پروردگار ناامید نشوین. یک بار با آواز بلند بگوین: خدایا ناامید نیستیم. خدایا کل ما ناامید نیستیم از رحمت تو. پروردگارا به همین خاطر است که داخل خانه تو آمده. یا الله، با قلب مملو از امید به رحمت داخل خانه تو آمدیم. یا الله، ما را زمان از خانه خود امروز بیرون بگردان که درون ما را پر از رحمت خود بگردانی. لا تقنطوا من رحمت الله، ناامید از رحمت من نشوین. چرا؟ ان الله یغفر الذنوب جمیعا، کل گناهانتان را میبخشم. بگوین الله اکبر. کل گناهان شما را میبخشم. چرا؟ انه هو الغفور الرحیم، چون پروردگار شما بی اندازه مهربان است و بی اندازه آمرزش دهنده است و بی اندازه بخشنده است، شما را میبخشد. وقتی این آیه را خواند، جوان به زمین افتاد، دیدن که جان به جان آفرین تسلیم کردن. فرق نمی کند که به لبان شراب بوده، فرق نمی کند که هنوز اثرات گناه در وجودت است. امین که توبه بکنی. دلت را خانه من کن، مصفا کردنش با من. دلت را خانه من کن، مصفا کردنش با من. و من درد دل افشا کن، مداوا کردنش با من. و من درد دل افشا کن، مداوا کردنش با من. امروز پیش هر کس سفره دل خود را باز کردیم ولی جواب نشنیدیم. دکتر جواب نداد، ملا جواب نداد، والی جواب نداد، وزیر جواب نداد، پادشاه جواب نداد. این کشور آرامش ندارد، صلح ندارد، امنیت ندارد. الله می فرماید: به من درد دل افشا کن، مداوا کردنش با من. فقط اون است که جواب می دهد. بیفشان قطره اشکی که من هستم خریدارش. بیاور ذره اخلاص که دریا کردنش با من. بیاور ذره اخلاص
که دریا کردنش با من. امروز بسیار مردا پیش مردا گریه میکنن میگه ما فقیر هستیم. بسیار زنا میان گریه میکنن که ما فقیر هستیم. پیش دکتر رفته گریه میکنیم. به خدا قسم اگر این قطرات اشک را در نیمه های شب برای پروردگار خود بکنیم، بیفشان قطره اشکی که من هستم خریدارش، بیاور ذره اخلاص که دریا کردنش با من، بیاور ذره اخلاص که دریا کردنش با من. اگر گم کرده ای جانا کلید خانه ما را، الله اکبر، اگر گم کرده ای جانا کلید خانه ما را، بیا یک لحظه با ما باش که پیدا کردنش با من، بیا یک لحظه با ما باش که پیدا کردنش با من. فقط یک لحظه در کنار او، یک لحظه با اون نجوا، یک لحظه نام او را گرفتن، یک لحظه با او را آشتی کردن تمام خواسته های تو را پوره می کند. به ما گو حاجت خود را اجابت می کنم آن را، طلب کن آنچه را خواهی مهیا کردنش با من. پس عزیزان من بیاییم که پروردگار عالم ان الله یبسط یده باللیل لیتوب مسیء النهار، حدیث امام مسلم است. رسول صلی الله علیه و سلم می فرماید خصوصا در این ماه مبارک و در این روز مبارک الله جل مجدود دست بلا کیف خود را در روز باز میکنه. چی میگه؟ لیتوب مسیء اللیل، میگه ان الله یبسط یده باللیل لیتوب مسیء النهار. الله در شبها دست خود را باز میکند، صدا میزند ای بندگانی که در روز گناه کردین بیاین که شما را ببخشم. ان الله یبسط یده بالنهار لیتوب مسیء اللیل، در روز دستهای خود را باز میکند، صدا میزند ای بندگانی که در شب گناه کردین بیاین که شما را ببخشم. ان الله یقبل توبه العبد ما لم یغرغر. شاید بعضی ها بگه پیر شدم شاید دیگه توبه ما قبول نشه. مادر سرسفید بگوید پیر شدم توبه ما قبول نمیشه. پدر ریش سفید بگوید من پیر شدم 80 سال جوانی ها به گناه تیر شد، الان خدا توبه ما را قبول نمی کند. الله به زبان پیامبرش اعلان میکنه ان الله یقبل توبه العبد، الله توبه بنده را قبول میکند تا زمانی که نفسش در حلقومش نرسه. بگوین الله اکبر. تا زمانی که نفسش به حلقومش نرسه تا همون زمانم که توبه کنه خدا قبلش میکنه. و در قرآن هم اعلان میکنه و هو الذی یقبل التوبه عن عباده، الله توبه بندگان خود را قبول میکند. از هر مسیری که بنده برگردد الله قبول میکند. پس بیاییم که توبه بکنیم که الله جانان در انتظار ما نشسته است، در انتظار فرد و تک تک ما نشسته است. یک داستان را دیدم، سندش را نمیدونم از چی قرار است ولی مشکل ندارد. من در این داستان که تحقیق کردم، مرد در بنی اسرائیل، جوان در بنی اسرائیل آنقدر گناه کرد، هر وقت توبه میکرد گناه، توبه میکرد گناه، توبه میکرد گناه، بار بار توبه کرد و گناه. یه وقت حضرت حق سبحانه و تعالی به حضرت موسی گفت که ای موسی برو به فلانی جوان بگو که دیگه خدا توبه تقبل نمیکنه، دیگه خدا توبه تقبل نمیکنه. حضرت موسی آدرس را گرفت آمد، دید که یک جوان خانه خوبی هم نداره، سر منزل خوبم نداره، لباس خوبم نداره، فقیر است ولی بسیار نافرمان، فقیر است بسیار سرکش و طغیانگر. آمد گفت السلام علیکم، جواب سلام را داد جوان. بعد گفت که شما کی هستین؟ گفت من موسی پیامبر هستم، من موسی هستم علیه السلام، مرا حضرت حق سبحانه و تعالی فرستاده. گفت پیش من؟ گفت بله پیش تو فرستاده. گفت خدا چی گفت؟ پروردگار من چی گفت؟ گفت پروردگار گفت که برو به جوان بگو که دیگه توبهش قبول نمیکنم. وقتی که جوان این کلام را از زبان حضرت موسی شنید، رو کرد به طرف حضرت موسی، گفت پروردگارم چی گفت؟ گفت خدا گفت که دیگه توبه تو را قبول نمیکنم. گفت ای موسی همین را پروردگار من گفت؟ گفت بله پروردگار گفت دیگه توبه تو قبول نمیکنم. یک بار حالت جوان دگرگون شد.
حضرت موسی برآمد از کلبه، جوان کل لباسا را از سرش بیرون کشید، فقط همون قدر لباسی که عورتش پنهان میشد. بوتای خودم کشید از پای خود دور انداخت. در گرمای سوزان صحرا که آنقدر گرما هست که ریگها سرخ شده، حرکت کرد به طرف بیابان. به طرف بیابان پاهایش هم برهنه، حتی آب هم برای نوشیدن نگرفتن. رفت در میان بیابان، در همون سر ریگهای سرخ بیابان نشست. گفت خدایا به موسی گفتی که بنده‌ات را توبهش را قبول نمی کنی. خدایا من که توبه میکردم به در تو می آمدم. خدایا من بار بار گناه کردم، به در تو می آمدم توبه می کردم. الان که تو مرا از در خود راندی کجا بروم؟ کجا بروم؟ یا الله وقتی من گناه می کردم به دروازه که تو می آمدم، وقت توبه مرا قبول می کردی، الان به پیامبرت گفتی توبه مرا قبول نمی کنی. خدای من کجا بروم؟ آنقدر گریه می کرد. وقتی اینجا زمین سرد می شد از جای خود بلند می شد، در جایی که ریگ سرخ بود اونجا می نشست. میگه بان که عذاب شوم، خدایا من از عذاب آخرت می ترسم، من از عذاب جهنم می ترسم. پروردگار هر چقدر عذاب می کنی در همین دنیا مرا عذاب کن. در همین اثنا الله کریم، الله جانان، الله مهربان او کی تحمل دارد که بندش گریه کند؟ کی تحمل دارد که بندش رنج ببیند؟ کی تحمل دارد که بندش مشکل ببیند، درد ببیند؟ هر وقتی که دردی می آورد برای این است که دست من تو را بگیرد. در همین اثنا یک توته ابر سرد را به سرش روان کرد. وقتی ابر آمد سرش سایه کرد، از جای خود بلند شد رفت او طرف آفتاب نشست. در همون ریگای گرم بیابان که بان اذیت شوم، خدایا توبه مرا قبول نمی کنی، بان من عذاب شوم. گریه می کرد، آنقدر گریه کرد، شب و روز به گریه بود، تا اینکه حضرت موسی را پروردگار وحی کرد که ای موسی برو به بندیم بگو، برو به بندیم بگو پروردگار ارحم الراحمین است، او آغوش رحمتش باز است. برو به بندگان من بگو، به بندی من بگو که او را من بخشیدم. آمد حضرت موسی جستجو کرد در میان بیابان، در همون گرمای سوزان سر ریگه ها دید که صورتش به زمین افتاده و گریه میکند، فریاد میزند، عرق کل بدنش گرفته. گفت جوان از جای خود بلند شو. جوان سر خود را بلند کرد. گفت ای موسی کلیم برای چی آمدی؟ آمدی که دیگر عذاب را مژده بدی؟ گفت نه، آمدم پروردگارت اعلان کرد که برو و بنده هم بگو که بخشیدمش، بنده خود را بخشیدم. جوان به حضرت موسی گفت خدایم چی گفت؟ گفت پروردگار گفت بخشیدم. باز جوان از دستی که خوشحال شده صدا میزنه پروردگارم چی گفت؟ میگه پروردگارت گفت که بخشیدم. رو به طرف آسمان جوان بلند میکنه، خدایا وقتی چونین مهربان داشته باشم به کجا بروم؟ وقتی چونین خدای دارم من رهایت نمی کنم. پروردگارا عزیز من و تو خدا را رها نکنیم، پروردگار من و تو را رها نمی کند. هر چقدر گناه استغفار طلب کردن، یجد الله غفورا رحیما، پروردگار خود را بخشنده و مهربان پیدا می کنند. الله به کل ما و شما توبه نصوح نصیب بگرداند. من فقط این را می گویم که بعضی ها می گویند ما توبه کردیم، در همین جا توبه کردیم. عزیز من توبه به لسان نمی شود، توبه به لسان نمی شود که توبه کردم. دوا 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 دردش جور میشه تا زمانی که او دوا را استعمال نکنه. ما توبه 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 درد ما را دوا نمی کند، هیچ مشکل را حل نمی کند تا زمانی که توبه نکنیم. توبه چی را می گوید؟ 5 شرط دارد. اول توبه باید خالص برای الله باشد. خالص برای کی باشد؟ الله. توبه ریایی نباشد که به پیش مردم توبه کنیم مردم بگوی فلانی توبه کرد. توبه به خاطر شهرت نباشد که در ماه مبارک رمضان خواننده ها در تلویزیون میاین، حجاب میپوشن، صدقات میدن، ظاهرا به کل مردم نشان میدن که ما توبه کردیم. همین که رمضان میرود بنده های رمضانی دیگه، همین که رمضان میرود باز مینوازن و میزنن و میرقصن.
فکر میکنن خدا دیگه بازی خورد، نعوذ بالله، خدا فقط در رمضان باید پرستش شود، خدا باید داخل مسجد پرستش شود. نه، توبه برای شهرت نباشد، توبه به خاطر اجبار و اکراه نباشد، توبه‌ای که زن پیش شوهر خود میکند، توبه‌ای که پسر پیش پدر خود میکند، توبه‌ای که شاگرد پیش استاد خود میکند، این توبه نباشد. توبه‌ای که مرید پیش شیخ خود میکند، توبه‌ای که عسکر پیش قماندان میکند، نه، این توبه ها توبه نیست. توبه شهرت، توبه ریا، توبه اکراه و اجبار نباشد. توبه‌ای که هیچ اکراه و جبر نباشد، در خانه تنها بروی با پروردگار خود عهد ببندی که خدایا دیگر نمیکنم. توبه خالص برای الله. یک شرط. شرط دوم ترک گناه. شرط دوم ترک گناه. هر گناهی را که کردی ترک شود. رفیقی که تو را به سوی گناه میکشاند ترک شود. موبایل صفحه‌ای که تو را به سوی گناه میکشاند ترک شود. مثل اینه که از پول میگذرد، بعد اون پولی که پشت سرت است که تو را به گناه وصل میسازد، اون پول را بچکان، یعنی منهدمش بکن که دیگر دوباره به گناه بر نگردی. یعنی ترک گناه. وقتی توبه کردیم خدایا قمار نمیزنم، دیگر نباید قمار بزنی، ترک قمار بکنی. خدایا اونهایی که مرا به سوی گناه بردن توان دعوت نداری، نمیتوانی دعوتشان بدی، ترکشان بکن. با انسانهای دوست شد که قوی الاراده هستند، اونهایی که صالح هستند، اونهایی که صاحب دل هستند، نه اونهایی که صاحب گل هستند. با صاحب دلان را پیدا بکن. این شرط دوم. شرط سوم ندامت و پشیمانی. هر لحظه‌ای که یادت آمد چه کنی؟ ندامت و پشیمانی از گناه. هر لحظه‌ای که یادت آمد به گریه. صفت مؤمن همی است که هر وقت گناه یادش میاد خجالت میخوره، هر وقت گناه یادش میاد شرمنده میشود. مثل حضرت عمر که گریه میکرد که روز قیامت الله جل مجلاله اگر از من پرسان کنه چرا عمر با عقل خود گناه کردی، چی بگویم؟ ندامت و پشیمانی از گناه. شرط چندم شد؟ شرط سوم. اول کدام شرط؟ توبه برای کی؟ برای الله. شرط دوم ترک گناه. شرط سوم ندامت و پشیمانی بعد از گناه. یادتان نرود این شروط توبه است. اگر این شرط ها نیامد زحمت ندیم خود را که به دوا گفتن جان ما جور نمی شود، درد ما دوا نمی شود. به توبه گفتن هم درد ما دوا نمی شود. شرط چهارم توسط گناه اگر مال کسی را گرفته باشی، او را به او مسترد بکنی. کسی سود خورده بود الان میخواد توبه کنه، همون پول سودی که گرفته دوباره به مردک برگرداند، پول رشوتی که گرفته دوباره به همون مردک برگرداند. از هر مسلمانی که هست. شرط چهارم توبه همی است که وقت ما توبه کردیم چی کار بکنیم؟ اگر مال کس توسط گناه ما تلف شده باشد اون مال رو دوباره به اون مسترد بکنیم و الا توبه ما قبول نمی شود. و اگر نماز نخوانده باشیم، روزه نگرفته باشیم، به این توبه ها بخشیده نمی شود تا زمانی که اون نماز و روزه را دوباره قضا نیاوریم. اگر بخوایم از این که از بی‌نمازی توبه کردیم، از روزه خوری توبه کردیم، اون روزه هایی که از ما رفته اونها را همه قضا بیاوریم، اون وقت الله جل مجلاله توبه ما را قبول میکند به همین شروط. اگر این شرط ها نباشد زحمت ندهیم که الله جل مجلاله قبول نمیگرداند. الله جل مجلاله به ما شما توفیق عمل نصیب بگرداند. الان دعا میکنیم، شما با آواز بلند آمین بگویید. بسیار دوستا بودن مشکلات داشتن، مریضا داشتن، جوانا بودن که به خاطر گناهشان تماس گرفتن که دعا کنیم مالوسه ما توبه نصیب ما بگرداند. الله شما با آواز بلند آمین بگویید. امیدوار هستیم که الله دعای ما را قبول بکنه. الحمدلله رب العالمین والعاقبة للمتقین والصلاة والسلام على اشرف الانبیاء والمرسلین وعلى كل ملائکة المقربین وعلى اهل طاعتك اجمعین. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا وأخطأنا. ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا. ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به. واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين.
ربنا ما خلقت هذا باطلا سبحانك فقنا عذاب النار ربنا إنك من تدخل النار فقد أخزيته وما للظالمين من انصار. دوستان من، در یک حدیث می آید رسول معظم اسلام صلی الله علیه و سلم می فرماید، حدیث قدسی است، وقتی که بنده 3 مرتبه یا رب یا رب یا رب می گوید، هر شیئی که از خدا می خواهد پروردگار اجابت می کند. کلتون با آواز دل بگوین یا رب یا رب یا رب. الهی پروردگار، ما دستان پر از گناه به درگاه تو برداشته ایم. یا الله، ما دستان معصیت و گناه به درگاه تو برداشته ایم. الهی ما دستان بندگی به درگاه تو برداشته ایم. الهی پروردگار، ما دستان محتاجیت به درگاه تو برداشته ایم. خدایا تو بی‌نیاز هستی، خدایا تو بی‌نیاز هستی، ما نیازمند. تو محتاج ما نیستی خدایا، ما محتاج رحمت تو هستیم. الهی پروردگار، ما به در تو آمده ایم. عزیزان ساعت 6 در اینجا پروردگار تشنگی و گرسنگی را تحمل کردن. یا الله، ما در خانه تو آمده ایم. خدایا قانون همی است که مهمان را میزبان آنچه که دلش میخواهد برایش آماده میکند. خدایا ما در خانه تو مهمان هستیم در این 1 ساعت. الهی پروردگارا، حلقا و شکمای ما گرسنه و تشنه است. پروردگارا، ما دست فقر و بیچارگی، دست محتاجیت به درگاه تو برداشتیم. یا الله، ما کمتر از اون جوان بنی اسرائیل نیستیم. یا الله، ما کمتر از اون جوان بنی اسرائیل نیستیم. یا الله، ما هم گریه کردیم. یا الله، ما هم اشک ریختاندیم. یا الله، ما هم ندامت پشیمانی کشیدیم. یا الله، با ما توبه نصوح نصیب بگردان. یا الله، ما را از در رحمت خود ناامید برمگردان. یا الله، ما را از خانه خود ناامید برمگردان. یا الله، اگر هر چقدر چرک گناه وجود ما را گرفته، اگر چه در خانه تو با چرک گناه داخل شدیم و آلوده داخل شدیم، حتی خانه تو را با گناه پروردگار را آلوده کردیم، یا الله با آب رحمت خودت ما را شستشو بده. خدایا، ما را پاک کرده از خانه خود بیرون بگردان. یا الله، ریش سفیدا خیلی زیاد آمدن. تو خودت گفتی که از ریش سفید حیا میکنی. یا الله، طفلکان معصوم زیاد هستن که دانوس مکلف نشدن و گناه نکردن. یا الله، حافظان قرآن هستن، پروردگار عالمان هستن، جوانان هستن، حاجی صاحبان هستن، برادران تبلیغی هستن، صوفیان کرام هستن. یا الله، همه ما دست به درگاه تو برداشتیم. خدایا، دستان ما را خالی برمگردان. یا الله یا الله یا الله یا الله، ما را از شفاعت محبوب ما رسول الله صلی الله علیه و سلم محروم مگردان. یا الله، گناهان ما را مثل فیلم ها در روز قیامت به پیش انبیا مکش. یا الله، ما را شرمنده به پیش حضرت حمزه که به خاطر ما جگرش پاره شد شرمنده و خجالت مگردان. یا الله، ما را شرمنده و خجالت به پیش حضرت عمر که شکم مبارکش برای ما پاره شد پروردگار را خجالت و شرمنده مگردان. یا الله، ما را شرمنده پیش امام حسین نگردان. یا الله، تو کریم هستی، تو مهربان هستی، تو لطیف هستی، تو خبیر هستی، تو رحمان هستی، تو رحیم هستی، تو ذوالجلال والاکرام هستی، تو ارحم الراحمین هستی، تو اعدل العادلین هستی، تو احکم الحاکمین هستی. ما ضعیف هستیم، ناتوان هستیم، بیچاره هستیم، بی کس هستیم، دردمند هستیم، گناهگار هستیم، فقیر هستیم، محتاج هستیم. خدایا، دست به درگاه تو برداشتیم. خدایا، دستان ما را خالی برنگردان. الهی، هر چقدر گناه کردیم ما را ببخش. خودت وعده دادی که کل گناهان دون را میبخشم. پروردگار، با ما توبه نصوح نصیب بگردان. الهی، با ما توبه واقعی نصیب بگردان. الهی، عزیزان تماس گرفتن که مشکل داشتن، مریض داشتن، حاجت داشتن، پروردگار برآورده خیر بگردان. الهی پروردگار، حتی خواهر داشتیم مرض سرطان دارد و از ما خواسته دعا کنیم. پروردگار، شفای عاجل از شفاخانه غیب خودت نصیبش بگردان. یا الله، ما یقین و باور داریم که شفا دهنده تو هستی. ما یقین و باور داریم که خزانه های تو پر است. اگر کل عالم را بخورانی چیزی کم نمی شود. یا الله، علمایی که در این سال و در سال جاری و سال قبلی شهید شدن پروردگارا، قبرهایشان پر نور بگردان. یا الله، جنت الفردوس نصیبشان بگردان.
یا الله شهیدان در این کشور زیاد هستند، اونهایی که بیگناه شهید شدن پروردگارا قبرهایشان را پر نور بگردان. الهی تمام مردگان ما را غریق رحمت خویش بگردان. الهی پدر و مادر ما را پروردگارا در این دنیا در جوار رحمت خود و در آخرت در آغوش رحمت خود جا بده. الهی پروردگارا پدران و مادران اهل مجلس ما را خدایا اگر در خطا هستند پروردگارا مورد عفو و بخشش خویش قرارشان بده. الهی پروردگارا اگر مرده هستند قبرشان را پر نور بگردان. یا الله اگر زنده هستند پروردگارا غریق رحمت خویششان بگردان. یا الله همسران ما را صالحه و عابده و ساجده بگردان. یا الله فرزند مرا حافظ عالم دین بگردان. یا الله خادم قرآن خادم دین بگردان. یا الله فرزندان اهل مجلس و پروردگار عالم دین و حافظ قرآن بگردان. یا الله دختران ما را با حیا و با عفت بگردان. یا الله راکعه و ساجده بگردان. یا الله اخلاق ما را نیک بکن. یا الله ما خیلی اخلاق زشت داریم، خدایا ما به خانه ایتان بدیم اخلاق ما را نیک بکن. الهی پدران و مادرانی که از دست ما رنجیده هستند پروردگار تو کریم هستی، خدایا رضایت به دست تو است، رضایت اونها را نصیب ما بگردان. و صلی الله تعالی و سلم علی خیر خلق سیدنا محمد و آله و اصحابه اجمعین آمین یا رب العالمین. درس خواندم، یعنی خدمت 400 استاد را کردم و 4000 حدیث حفظ کردم و در میان 4000 حدیث من یک حدیث را انتخاب کردم برای عمل کردن و اون حدیث را آویزه گوش خود کردم، نصب العین خود قرار دادم و امیدوار هستم که الله جل مجده نجات دنیا و آخرت را نصیب من بگرداند. حضرت شبلی رحمت الله علیه فرمود برویم همون حدیث را که حضرت شبلی رحمت الله علیه برای نجات خودش در دنیا و در آخرت انتخاب کرده، ما و شما هم اون را آویزه گوش خود بکنیم. چرا امروز در دنیا هر کس دنبال کامیابی هست، هر کس در تلاش است کامیاب شود، هم در دنیا و هم در آخرت. ولی کامیاب واقعی چه کسی است؟ او کسی که در این حدیث عمل کرد و این حدیث علم اولین و آخرین در این حدیث جمع شده که رسول پاک صلی الله علیه و سلم می فرماید اعمل لدنیاک بقدر مقامک فیها. من به این باورم که این حدیث را سرلوحه کل مکاتب در افغانستان باید باشد، باید این را با خط زرین سر دانشگاه ها نوشته شود، سر پوهنتون ها نوشته شود، سر دروازه ورودی شهر نوشته شود که تا مردم دنیا بدانند، تا مسلمین بدانند که هر که دنبال کامیابی است در این دنیا قطعا کامیابی را نخواهد پیدا کرد تا زمانی که به این حدیث عمل نکنه. حالا برویم ببینیم که ما چی اندازه به این حدیث عمل کردیم. آیا این حدیث در زندگی ما احیا شده یا این حدیث در زندگی ما مرده است، مفقود است؟ رسول خدا فرمود اعمل لدنیاک بقدر مقامک فیها. ای اولاد آدم، ای امتان من، برای دنیایتان آن اندازه تلاش کنین، آن اندازه زحمت بکشین به اندازه‌ای که در دنیا میمانین. برای دنیایتان آن اندازه تلاش بکنین به اندازه‌ای که قرار است در این دنیا زندگی کنیم. پس ما چی اندازه عمر داریم؟ 50 سال، 60 سال، 70 سال، انتهای 100 سال. ولی امروز مردم دنیا آن اندازه به دنیا چسبیدن، آن اندازه مصروف جمع کردن مال و ثروت و عیش و عشرت دنیا هستند که خبری از آخرت وجود ندارد و خبری از آخرت نیست، در حالی که رسول خدا فرمود اعمل لدنیاک بقدر مقامک فیها. حالا شما ببینین عزیزان من، بودن انسانهایی که رفتن دنبال ثروت، پولهای انگفت به دست آوردن، عده‌ای رفتن قدرتهای کلان را به دست آوردن،
عده دنبال نام بودن، اما بعد از این که میمیرن هنوز در قبرها دفن نشدن، نامشان تغییر میکنن. وقت تاجر میمیرد، رئیس جمهور میمیرد، وزیر میمیرد، عالم میمیرد، گفته میشود جسد میت کجاست؟ نام دیگر تغییر کرد، نمیگه رئیس جمهور کجاست، میگه جسد میت و مرده کجاست. همین که نزدیک میشوند شستشویش میدهند، میگویند جنازه در کجا هست؟ جنازه در کجاست؟ نام و شهرت دنیا، رفعت و مکنت دنیا همه از بین رفت، تا هنوز به قبر نبردن. بعد میگن جنازه در کجاست؟ و در مرحله سوم میگن قبر مرده کجا هست؟ قبر مرده کجا هست؟ ببینین این دنیا ارزش این را ندارد عزیز من که برای این دنیا آخرت زیبای خود را از دست داد. رسول خدا صلی الله علیه و سلم به حضرت عبدالله ابن عمر فرمود ای عبدالله کن فی الدنیا کأنک غریب، در دنیا قسم زندگی کن گویا تو مسافری. در دنیا قسم زندگی کن گویا تو مسافری. وقت مسافر حرکت میکند میآید داخل شهر میشود. وقت همین را گفته بودم که اون مسافر تصمیم ندارد داخل اون شهر زندگی کند، بلکه برای سفر لحظه درنگ کرد و لحظه مکث کرد و استراحت بکند. بعد از این از جای خود بلند می شود و حرکت می کند. رسول خدا فرمود در دنیا قسم زندگی کنین ای امتان من مثل این که مسافر هستین او عابر السبیل، یا رهگذر هستین، یا رهگذر هستین. خود را رسول خدا این گونه ترسیم می کند، می گوید من محمد صلی الله علیه و سلم در دنیا این گونه هستم مثل مسافری که بیاید در کنار درختی که سایه دارد لحظه درنگ کند، بعد از لحظات از جای خود حرکت کند و برود دنبال سفر خودش. من در دنیای شما این گونه هستم. رسول خدا فرمود اعمل لدنیاک بقدر مقامک فیها، برای دنیای خود آن اندازه تلاش کن به اندازه‌ای که در دنیا میمانی. باور بکنین کسانی بودن پولهای زیاد را دفن کرده بودند، ناگاه مرگ به سراغشان آمد، اطلاعش غیر خودش به پیش کس دیگر نبود، از دنیا رفت، مال و ثروتش زیر زمین ماند. من کس را سراغ دارم بعد از این که تبدیلی پولهای سابق به پولهای جدید شد، اون انسان از دنیا رفته بود، بعد از ماها قصر و تعمیرش را چاپه کردن، خواستن که از اول بسازن. فرزندانش زیرخانه را کندن، دیدن که چندین بوجی پر از پول هست که تا هنوز اون ورقش کنده نشده، ولی همه ناچل شده، همه ناچل شده. شما ببینین عزیزان من، بسیار ثروتمندان دنیا بودن، قدرتمندان دنیا بودن، ناگاه مرگ به سراغشان آمده، چقدر پولهایشان به نزد مردم بود که کسی خبر نداشت. از دنیا رفتن، نه خودشان استفاده کرد نه فرزندشان استفاده کرد، ظلم کردن، دروغ گفتن، خیانت کردن، به چشم مردم خاک زدن، پا را در گلون مردم ماندن، خون مردم را مکیدن، اما مال و ثروت و قدرتشان زیر پای دیگران شد، دیگران از اون استفاده کردن. رسول خدا فرمود صلی الله علیه و سلم واعمل لدنیاک بقدر مقامک فیها. امروز کسی به مال خود می نازد، کسی به قدرت خود می نازد، کسی به نسب خود می نازد، کسی به قومیت می نازد، کسی به صورت خود می نازد، کسی به زبان خود می نازد که من فلان هستم، افغانستان مال ما هست. هر کی به چیزی می نازد، اما دوستان خدا به چی می نازند؟ به الله. هر کسی بر چیز نازد، ما با آن بالا خدا. سوی او رو آرو بنه، هر کار دیگر این زمان. نام الله عزیزم دم بدم گوید زبان،
نام الله عزیزم دم بدم گوید زبان، هر زمان نامش بود درمان درد بی کسان. اونهایی که عاشقن فقط به ذات الله مینازن، هر چه دارن. امروز مردم میگه همه پول هست دنیا و هر کی میخواد در دنیا زندگی کند بدون پول زندگی کردن نمیتواند. یک کلیپ را کسی به من نشان داد، پدر میآید به خانه و پسرش میگه پسرم همه چیز امروز پول شده. پسر خودسار به پدرش میگه پدر جان همه چیز پول نیست، همه چیز خداست، الله هست، پول نیست. پس هر کی بر چیزی مینازد، اما بندگان راستین خدا به الله مینازد. حضرت شبلی رحمت الله علیه فرمود من حدیث را آویزه گوش خود کردم و من امیدوار هستم که نجات دنیا و آخرت از آن من است. اول جزش وعمل لدنیا به قدر مقامک فیها، برای دنیای خود آن اندازه تلاش کن که قرار است در دنیا بمانی. وعمل لآخرتک به قدر بقائک فیها، برای آخرت خود آن اندازه تلاش کن که قرار است در آخرت بمانی. چه اندازه در آخرت میمانیم ما؟ اصلا حد ندارد. امام محمد غزالی رحمت الله علیه فرمود اگر دنیا پر از ارزن باشد، کل جهان فرض بکن پر از ارزن باشد، کبوتر بیاید، مرغ بیاید، بعد از 1000 سال یک ارزن بردارد و برود، بعد از 1000 سال باز بیاید یک ارزن بردارد و برود، کل دنیا ارزنش تمام می شود، اما نعمتهای بهشت برای بهشتیان تمام نمی شود. وعمل لآخرتک بقدر بقائک فیها، برای آخرت خود آن اندازه تلاش کن که قرار است در آخرت بمانی. و در روایت دیگر می آید وعمل لآخرتک کأنک تموت غد، برای آخرت خود آن اندازه تلاش کن که قرار است فردا بمیری. وقتی اگر انسان فردا بمیرد تمام روز خود را به گریه و زاری و به عبادت و به طاعت تیر می کند. امروز عده‌ای هستن میگه دنیا 2 روز است، برای رفیقش میگه دنیا 2 روز است، عیش کن. نه عزیز من، برای اینکه دنیا 2 روز است نباید عیش کرد. انسان عیش را در جایی میکند که عیش دوام داشته باشد، خوشی دوام داشته باشد، عزت دوام داشته باشد. اونی که میگوید دنیا 2 روز است، حضرت مولا علی قاری رحمت الله علیه میفرماید ان الدنیا ساعتا فاجعلها طاعتا که الا تحصل یوم القیامت ندامتا. محمد غزالی حضرت مولا علی قاری رحمت الله علیه میفرماید دنیای شما 1 ساعت است، این 1 ساعت را برای عبادت خدا صرف کنید که لا تحصل یوم القیامت ندامه، تا اینکه در روز قیامت ندامت را، پشیمانی را آرزو نکنین، پشیمان شوین در روز قیامت ای کاش این کار را نمی کردم. رسول خدا فرمود صلی الله علیه و سلم، با آواز بلند بگوین صلی الله علیه و سلم. فرمود رسول صلی الله علیه و سلم که ساعتی که در دنیا بنده بدون یاد خدا سپری کرده، ذکر الله را نکرده، طاعت نکرده، اونم ساعت است که اهل جنت وقت وارد جنت می شوند برای 1 ساعت افسوزی می خورند. اون کدام ساعت است؟ اون ساعتی که در دنیا به غیر از یاد پروردگار به اشیای دنیا با ما سوی الله این انسان گرفتار بوده. ساعتش تیر شده به تفریح، ساعتش تیر شده به چکر، ساعتش تیر شده به لهو و لعیب، به گناهان. این همون ساعت است که اهل جنت در آخرت حسرت میخورن ای کاش همون ساعت را هم پر میکردیم. و بعد رسول صلی الله علیه و سلم فرمود وعمل لله بقدر حاجتک الی، برای پروردگارت آن اندازه عبادت بکن، آن اندازه برای خدایت عبادت بکن به اندازه‌ای که به خدا حاجت داری. به خدا چقدر نیاز داریم؟ آرا لحظه‌ای در زندگی میگذرد که ما نیاز به خدا نداشته باشیم؟ لحظه‌ای نمیگذرد. حتی در داخل شکم مادر لحظه به لحظه، دقیقه به دقیقه، ساعت به ساعت ما نیاز به پروردگار داریم. یکی از دانشمندان اروپا میگفتن که اگر هر روز انسانها برای اکسیژن پول بپردازن باید 13 لک افغانی هر روز پول بپردازن. از اکسیژن خدا ما استفاده میکنیم، از تنفس میکنیم. اگر هر کسی برای اکسیژن پول بپردازه هر روز باید 13 لک افغانی پول بپردازه.
این همه نعمتهای خداست. واعمل لله بقدر حاجتک الی، برای پروردگارت آن اندازه عبادت بکن، آن اندازه طاعت کن به اندازه‌ای که به خدا حاجت داری، به خدا نیاز داری. وقتی کسی را به خدمت میگیرد، مردکار است، تمام روز برای اون مالک خود کار میکند تا 200 افغانی به دست بیاورد. همین قسم نیست؟ اگر کسی در جای نگهبان است، تمام شب در شبهای تار زمستان، شبهای دراز و سرد، اون سر پاها استاده است، چون نگهبان است، 1 ماه باید 10,000 افغانی برایش بدهد. اما عزیز من، آیا متوجه شدی هر روز 13 لک اکسیژن مصرف میکنی؟ چقدر از نور خورشید مصرف میکنیم؟ 360 تا ملک را خدا فرستاده برای حفاظت و نگهبانی ما. 360 تا ملک موظف است تا ما را نگهبانی بکند. رسول صلی الله علیه و سلم میفرماید از این 360 تا ملک 7 تا ملک موظف است که از چشم تو حفاظت کند. الله اکبر. از چشم تو حفاظت بکند که چیزی به چشمت، گزنده به چشمت نرسد. ضعیفترین پرده در کل بدن پرده چشم است، ولی 80 سال اینه که حفاظت میکنه. الله. موتر تو تصادم میکنه خراب میشه، تانگ تو تصادم میکنه خراب میشه، قوی ترین رنگ هایی به خانه میزنی 1 سال دیگر تمام میشه و خراب میشه، بهترین بوت میخری 1 سال و 2 سال تمام میشه. اما ضعیفترین پرده ای را خدا به نام چشم در وجود تو خلق کرده، ولی 80 سال نگاهش میکنه. متوجه نعمت هستی؟ واعمل لله بقدر حاجتک الی. ولی این چشم را به کجا مصرف میکنیم؟ خدا این چشم را برای این داده که باید مصرفش بکنیم در جایی که خدا میخواهد. قرار است این چشم ها دیر نگذشته، بسیار کم وقت، این چشم ها افتخار نصیب میشان میشه، افتخار کسب میکنن به دیدار محمد صلی الله علیه و سلم. این چشم ها قرار است جمال نازنین رسول الله صلی الله علیه و سلم را ببینند. قرار است این چشم ها دیر نگذشته به دیدار پروردگار مشرف شود. ولی امروز چشم را به کجا مصرف میکنند؟ امروز ما به کجا مصرفش کردیم؟ چقدر آلودیش کردیم؟ اگر قرار است چرکه های گناه دیده میشد، اگر چشمه ها را میشستیم، شاید حوض را پر از کثافت و نجاست میکرد، اون چرکی که در چشمه های ما از گناه جمع شده است. اگر این مثل چرک کالا می بود، گفتم اگر این چشمه ها را میشستیم، حوض را نجاست پر میکرد. این را چقدر خراب کردیم. و اعمل لله بقدر حاجتک الی. برای پروردگارت عمل بکن به اندازه‌ای که حاجت داری به پروردگارت. آخرش چی میگه؟ آخر حدیث و اعمل للنار بقدر صبرک علیها. برای آتش جهنم آن اندازه تلاش کن، آن اندازه‌ای که رفتن به آتش را صبر داری. می شود؟ آیا امکان دارد لحظه ما داخل آتش که شعله‌ور باشد داخل شویم؟ نمی شود. محمد علی کلید را می شناسیم؟ عده‌ای شاید بشناسن جوانان. بوکسر بود، یکی از بوکسرهای مشهور دنیاست. مسلمان شد، بعد کبریت داشت، گوگرد داخل جیب خود میگشتان. کسی برش گفت که محمد علی آیا تو سیگرت میزنی؟ گفت نه، من سیگرتی نیستم، سیگرت در دین حرام است، سیگرت در شریعت حرام است، سیگرتی نیستم. گفت گوگرد برای چی میگردانی؟ گفت هر وقت که نفسم میلان به سوی گناه کرد، کبریت را آتش میزنم، دست خود را لحظه‌ای میگیرم که آیا توانایی آتش دنیا را دارم؟ عزیز من، محمد علی کلیت پسان مسلمان شد، مادر و پدرش کافر بودن، اما من و تو مادر و پدر ما هم مسلمان است. الله اکبر. اون یک بوکسر دنیاست، وقت مسلمان می شود کبریت به جیبش، هر لحظه میگوید اگر میلان بکند نفسم به سوی گناه، آتش میزنم، دست خود را لحظه سر اون کبریت میگیرم که آیا تحمل آتش دنیا را دارم؟ اگر ندارم چگونه گناه میکنم؟ عزیز من، فرار کن از اونهایی که تو را از یاد خدا غافل میکنن، تو را از طاعت پروردگار باز میدارن، تو را از ذکر پروردگار غافل میکنن. رسول خدا صلی الله علیه و سلم را الله دستور میده ولا تطع من اغفلنا قبله قلبه عن ذکرنا. ای رسول صلی الله علیه و سلم، هرگز فرمان مبر،
هرگز اطاعت نکن کسی را که خدا غافل ساخت از قلبش را از یاد پروردگار. عزیز من، اونهایی که یاد خدا ندارن، به گفته شاعر، عاشق نبود آن که خدا را نشناسد، بیمار نباشد آن که دوا را نشناسد. در خلق جهان سیرت انسان چو نباشد، آن کس که بود کور خدا را نشناسد. عارف و مؤمن اگر تو واقف اسرار خدایی، بگریز از آن کس که خدا را نشناسد. دوستان من، از اونهای فرار بکنین که شما را از یاد خدا غافل میکنن. وعمل للنار بقدر صبرک علیها، برای آتش جهنم، یعنی هر گناهی که میکنی، اگر نماز نمیخوانی، اگر زنا مرتکب میشی، اگر شراب میونوشی، اگر غیبت میکنی، اگر خیانت صورت میگیرد، اگر زن خود را رنج میدهی بدون گناه، و اگر همسایت از دست تو میرنجد، تو پس فکر بکن که چه اندازه آتش جهنم را تحمل داری. وعمل للنار بقدر صبرک علیها. حضرت شبلی فرمود این حدیث را آویزه گوش خود کردم، نصب العین خود کردم، در دنیا نیکبخت و سعادتمند شدم و امیدوار هستم که الله آخرت مرا هم بسازد. بیاییم عزیزان من، این مقدمه بود که خدمت شما عزیزان عرض کردم، به این حدیث عمل باید کرد. پس این را با خط طلا سر قلب باید نوشت. بسیار جالب. بعمل لدنیا به قدر مقامک فیها، برای دنیایت آن اندازه تلاش کن که قرار است در دنیا بمانی. و عمل لآخرتک به قدر بقائک فیها، برای آخرتت آن اندازه تلاش کن که قرار است در آخرت بمانی. و عمل لله به قدر حاجتک الی، برای پروردگارت آن اندازه طاعت کن که قرار است نیاز به خدا داری. و عمل للنار به قدر صبرک علیها، برای آتش جهنم آن اندازه تلاش کن که قرار است صبر و تحمل آتش جهنم را داشته باشی. اما برمیگردیم به اصل موضوع صحبت. ما شما در شماره چند رسیده بودیم عزیزان من؟ 35م گروهی که مورد لعنت و نفرین حضرت حق سبحانه و تعالی قرار گرفته بود. شماره 36 جالب هست، خیلی جالب است. خوب دقیق گوش کنین. رسول صلی الله علیه و سلم می فرماید، پیامبر بزرگوار ما، عده زیاد و امت گرفتار این شدن، من ادعا الی غیر ابیه، من ادعا الی غیر ابیه. این شماره 36 هست. رسول صلی الله علیه و سلم فرمود کسی که خود را منسوب میکند، کسی که خود را منسوب میکند به غیر از پدرش، به غیر از پدرش خود را منسوب میکند، فعليه لعنت الله المتتابعه الى یوم القیامه، بر این انسانی که غیر پدر خود را پدر میگوید، لعنت پروردگار عالم تا روز قیامت بر بالای این انسان باد. امروز هستن کسانی که فرزندهای سببی گرفتن، فرزند خواندگی ها دارن. من کسانی را سراغ دارم که خبر دارن پدر مادر من چه کس است، اما کس دیگر را پدر و مادر گفته میگردن. چرا مرا بزرگ کرده، در حالی که پدر و مادرش کس دیگر است. اون در آغوش کس دیگر بزرگ شده و اون کس را پدر و مادر میگوید. خبر دارد که پدر و مادر واقعی من چه کس است، اما با کس دیگر پدر و مادر صدا میزند. اگر برش بگوی فلانی پدرت است، میگه نه این پدرم است. رسول خدا فرمود من ادعا الی غیر ابیه، کسی که خود را منسوب میکند به غیر از پدرش، فعلیه لعنت الله، بر بالایش لعنت پروردگار عالم است تا روز قیامت. این چقدر خطرناک است عزیزان من. چیز به نام فرزند خواندگی، برای به نام پسر خواندگی، میگه فلانی را من برادر خواندم، فلانی را من فرزند خواندم. حتی رویگیری در خانه نداریم. کی برای تو این را اجازه داد؟ این را برای تو کی اجازه داد که فلانی برادر خواند تو هست، رویگیری در خانه نداری، محرم و نامحرم نمیشناسی؟ این اجازه را به تو کی داد؟
الله میفرماید کسانی که محرم است در قرآن معرفی شدند که چی کسانی هستند. هر کسی اگر خط در قرآن می نویسد یا چیزی را در قرآن اضافه می کند یا چیزی را از خود اضافه می کند نسبت می دهد به پیامبر، رسول خدا صلی الله علیه و سلم فرمود فلیتبوأ مقعده من النار، جایگاه خود را در آتش جهنم درست بکند. پس کسی که کسی را به پسر خواندگی می گیرد، اگر اون بیگانه هست، اون پسر بزرگ شود به زنش محرم نیست. اگر دختر است بزرگ می شود به همین مرد محرم نیست. خود همین مردی که اون را بزرگ کرده می تواند به ازدواجش بگیره. خود همون زنی که اون مرد را، اون بچه را بزرگ کرده می تواند اون را به ازدواج بگیره. همون کسی را که مادر میگویند، چون مادر نیست، الله فرمود اون مادر نیست، شما هستین که اون را مادر میگویین. الله فرمود و ما جعل ادعیاءکم ابناءکم، خدا پسرخوانده های شما را فرزندان شما قرار نداده. ذالکم قولکم بافواهکم، اینها را خود شما میگین به زبان های خودتان، اینها را خود شما میگین. والله یقول الحق، خدا حق میگوید. و یهدی الی سواء السبیل، و یهدی، الله جل مجده هدایت میکند به راه راست. پس عزیزان من، پسرخواندگی، پسر سببی گرفتن، اینها در شریعت مقدس اسلام نیست. رسول الله صلی الله علیه و سلم فرمود من ادعا الی غیر ابی، کسی که خود را منسوب میکند به سوی پدر دیگری، به سوی مرد دیگری، مرد دیگر را پدر میگوید، فعلیه لعنت الله، پس بر بالایش لعنت پروردگار است، المتتابعه الی یوم القیامه. حتی بعضی ها جنجال شده بعد از این که مسائل را خبر شدن، پسر رفته پیش پدر و مادرش، این جنجال کرده که من 10 سال 12 سال 13 سال خرج کردم، پول من را بده. پول هم گرفته نمیتواند، پول هم گرفته نمیتواند، به خاطر که این شریعت مقدس اسلام این را اجازه به هیچ کسی نداره کسی را پسرخواندگی بگیرن، و اون که وقت بزرگ شد هیچ محرمیت به اون خانه ندارد. رسول صلی الله علیه و سلم شماره 36، یک بیماری کشنده دیگر هم امروز در میان تجار ما هست. یک پیام برای تجار دارم که از این حدیث رسول صلی الله علیه و سلم باید گوششان باز شود. پیامبر صلی الله علیه و سلم فرمود المحتکر ملعون، شماره 37 است. کسی که احتکار میکند ملعون است. یک بار بگوین نعوذ بالله. کسی که احتکار میکند ملعون است. احتکار چی هست، چی معنا دارد؟ احتکار چیزی را میگوید کسی غله را انبار میکند، گندم را جمع میکند، آرد را جمع میکند، روغن را انبار میکند برای اینکه گران بفروشد، برای اینکه قیمت بفروشد. من از شما پرسان میکنم چند فیصد تجار ما این عمل را انجام میدن؟ 95% یک استثناء داشته باشیم. 95% نه که بلکه 99%، 1% استثناء وجود دارد. رسول صلی الله علیه و سلم فرمود المحتکر ملعون، کسی که احتکار میکند در لعنت خدا هست. الله او را لعنت کرده. اون میخرد روغن را، میخرد آرد را، میخرد گندم را، اون را در جای انبار میکند، هر روز نرخ میگیرد به بازار که چقدر نرخها بالا رفته، بعد پای خود را به گلون مسلمان میگذارد و نام خود را هم مانده مسلمان، نام خود را هم مانده امت محمد صلی الله علیه و سلم، و او امید شفاعت محمد امین صلی الله علیه و سلم را هم دارد، در حالی که رسول خدا میفرماید المحتکر ملعون، کسی که احتکار میکند ملعون است. یک حدیث دیگر خیلی جالب است در باب احتکار. رسول صلی الله علیه و سلم میفرماید من احتکر علی المسلمین طعامهم، کسی که احتکار میکند برای مسلمان ها طعامشان را. حدیث 2155 ابن ماجه است. کسی که احتکار میکند، مال را جمع میکند، حبس میکند، گندم و آرد و روغن را، اونهایی که اشیای ضروری مردم که ضرر میرسد به مردم به انبار کردن اون، کسی که اون را احتکار میکند، رسول صلی الله علیه و سلم فرمود ضربه الله بالجزام والافلاس، خدا به اون تجار، به اون تاجر مرضهایی را پیدا میکند در زندگیش، مرضهایی را پیدا میکند که اون از نعمتهای دنیا استفاده کرده نمیتواند. اون را الله ابتلا میکند به مرضهای زیاد، والافلاس، الله اون را فقیر میگرداند. هیچ خیر و برکت در زندگی کسی که محتکر هست نیست. به یک بارگی آفت می آید، همه مالش را از دستش می گیرند. چقدر ظالمان بودن که مالشان از دستشان رفت، قصرشان از دستشان رفت، پولهایی که جمع کرده بودن فعلا دیگران استفاده می کنن. همون قسم هست یا نیست؟
رسول صلی الله علیه و سلم الله جل مجدود در قرآن میفرماد الا لعنت الله علی الظالمین، لعنت پروردگار بر ظالمان هست. لعنت بر ظالمان، لعنت را معنایش در اول براتون کرده بودم، الابعاد عن الرحمه. لعنت کسی می شود که دور از رحمت پروردگار باشد و از رحمت خدا دور افتاده باشد. رسول خدا فرمود الابعاد، یعنی ملعون است کسی که احتکار میکنه، ملعون کسی که از رحمت خدا دور باشه. و الله فرمود لعنت خدا بر ظالمان است. ظلم سه قسم است، یکی ظلم بر نفس است، یکی ظلم بر خلق خداست، یکی ظلم بر الله است. ظلم بر نفس خودت امین که نافرمانی الله را میکنی، نماز نمیخوانی، روزه نمیگیری، زکات نمیدهی، به شراب عادت کردی، به زنا عادت کردی، به چشم چرانی عادت کردی، به موسیقی عادت کردی. اینها همه ظلم است که بر نفس خود میکنیم. این ظلم است که خود را به آتش جهنم میاندازیم. الله در قرآن میفرماید پروردگار به هیچ کس ظلم نمی کند ولکن کانوا انفسهم یظلمون. ای بندگان من شما خود به خود ظلم میکنید. یک ظلم به خلق خدا هست، اینکه مال کسی را به اختلاس بگیری، مال کسی را به سرقت ببری، مال کسی را به خیانت بگیری، مال کسی را به ظلم بگیری. این ظلم به خلق خداست. حتی الله این انسان را نمی بخشد تا زمانی که اون بنده این را نبخشد. و یک ظلم بر الله هست. ظلم بر الله شرک به الله آوردن است. شرک به الله آوردن است، بدعت را انجام دادن است. الا لعنت الله علی الظالمین، الله میفرماید لعنت پروردگار عالم بر ظالمان هست. پس احتکار بدترین مرض و بیماری است که متاسفانه تجار ما امروز به این مرض گرفتار شده. الله تجار ما را از این مرض شفا نصیب بگردانه. چرا اگر شفا حاصل نکردند، اگر دست از احتکار بر نداشتند، التجار یحشرون یوم القیامت فجارا، تاجران در روز قیامت فاجران حشر می شوند، ظالمان و فاسقان حشر می شود. اگر تاجر بداند، من این را یک بار دیگر هم ترجمه کردم که لفظ تاجر تایش از تقوا گرفته شده. تاجر کسی است که باید متقی باشد، الفش از امانت داری گرفته شده. تاجر باید امین باشد، جیمش از جرأت گرفته شده. تاجر باید برای خرج کردن در راه خدا جرأت داشته باشد. ریش از ترحم گرفته شده و مهربانی. تاجر باید مهربان باشه به خلق خدا. بناهن رسول صلی الله علیه و سلم فرمود من احتکر طعاما 40 لیلة، کسی که احتکار میکند گندم و آرد و روغن را جمع میکند در جایی که برای این که قیمت بفروشد 40 شبانه روز، 40 شبانه روز این کار را میکند که مال را جمع میکند و انبار میکند. 40 شبانه روز. من احتکر طعاما 40 لیلة، کسی که 40 شبانه روز طعام را ذخیره می کند، اون در غضب پروردگار عالم است. اون در غضب پروردگار عالم است. الله برکت و رحمت را از اون می گیرد. این شماره 37. شماره 38م این را هم گوش کنین عزیزان من. رسول الله صلی الله علیه و سلم فرمود من باع عیبا لم یبینه، کسی که چیز را به فروش میرساند، به تمام دکاندارا، به تمام تجار، به همه این متوجه هست. من باع، کسی که چیز را به فروش میرساند در حالی که اون چیز عیب دارد، لم یبین، اون عیبش را به مشتری بیان نمی کند، به خریدار نمی گوید که این تکه‌ای که تو میگیری این چینایی است، این بدل است، این رنگ میته، این مالی که تو میگیری عزیز من خراب است، این شکری که میگیری دوم است اول نیست، این گروپی را که میگیری دوم است اول نیست. و همین قبیل تمام اشیا را، هر چیزی را که به فروش میرساند و عیبش را به مشتری نمیگوید، لم یزل فی مقت الله، این در غضب پروردگار عالم است. ولم تزل الملائکه تلعنه، تنها به غضب خدا نیست بلکه تمام فرشتگان آسمان به این انسان لعنت میکنند. این چقدر خطرناک است، چقدر مردم به این بیماری گرفتار هست. 99% مردم به این بیماری گرفتار هستند. هر که تلاش میکنند جنس پست خود را به فروش برسانند بدون اینکه عیب اون را بیان بکنند. حضرت امامنا ابو حنیفه یک بار با آواز بلند رحمت الله علیه، حضرت امام ما ابو حنیفه رحمت الله علیه مقدار مال را به کس داد، گفت برو در فلانی سرزمین به تجارت میری این مال را به فروش برسان، اما زمانی که این را به مشتری دادی به مشتری خبر برسان که به این مال فلانی عیب وجود دارد.
این تاجر رفت تمام مال حضرت امام را با پول زیاده به فروش رسانید، خیلی هم فایده کرد. دوباره برگشت حضرت امام رحمت الله علیه کل پولها را به پیش حضرت امام آورد. حضرت امام پیش از این که دست به پولها دراز کند پرسان کرد عیب مال مرا گفته بودی به مشتری؟ اون تاجر گفت که حضرت امام میبخشین من فراموش کردم. حضرت امام فرمود این پول نیست، این آتش جهنم است. این پول نیست، این آتش جهنم است. کل را برو صدقه بکن در راه خدا، من دست به این پول نمیزنم. عزیزان من ببینین ما پیرو چنین امام هستیم، ولی امروز متاسفانه هر که در تلاش است موتر خراب میگه موتر من نان دارد. هر کسی هر چیزی را به فروش میرسونه. هیچ کسی تا هنوز در این بازار نشده که گفته باشد این چیزی را که تو میخری مشکل دارد برادر، این چیز اصل است، این چیز بدل. بعضی ها میگن اگر این کار را بکنیم دیگر ما فروش نمیکنیم، تمام روز مجبور بنشینیم. نه عزیز من از شما یک سوال دارم. کسی که با خدایش آشتی بکنه، با پروردگار خود صلح بکنه، با محمد امین راست باشه و صادق باشه، خدا او را در دنیا ذلیل میکنه؟ روزی را که الله امروز در نام من و تو نوشته کرده، آیا از اون کسی چیزی کم کرده میتواند؟ آیا رسول الله صلی الله علیه و سلم خیانت برای کسی کرد؟ اصحاب رسول الله به کسی خیانت کرد؟ 1,24,000 انبیا کم و بیش به کسی خیانت کردند؟ زندگیشان تیر شد. عزیز من به این باور نباشین، این وساوس شیطان است، این وسوسه های شیطان است. از شیطان یعدکم الفقر، شیطان به شما وعده فقر میدهد. والله یعدکم مغفرة و فضلا، پروردگار به شما وعده میدهد فضل را و مغفرت را. یک بار با آواز بلند بگین الله اکبر. پس عزیز من صداقت را پیشه بکن و الا امکان ندارد نجات پیدا کنی در روز قیامت. ویل للمطففین، هلاکت باد برای اونهایی که از ترازوها میزنند. هلاکت باد از اونهایی که از ترازوها میزنند. بسیار مردم ترازوی خود را بردن پشت مالهای خودشان گذاشتن، وقت طول کردن اونجا طول میکنن که مقدار سبکتر بدهن، 10 افغانی 5 افغانی به طرفشان بیاید. اما خبر ندارن که الله میفرماید ویل للمطففین، هلاکت باد برای اونهایی که تطفیف میکنن، از ترازوها میزنن. من گفتم که تمام عبادت پروردگار عالم عزیز من ریش بزرگ نیست که کسی ریش بزرگی بگذارد، عمامه بپوشد، صف اول مسجد بنشیند، تسبیح بزرگی به دستش باشد. نه، دین مقدس اسلام یک بخشش، یک شاخهش همین نماز است. 70 و چند شاخه دیگر از مسلمان میخواهد. 70 و چند شاخه دیگر، صداقت، امانتداری، خیانت نکردن، عدالت داشتن، اخلاق داشتن، اینها همه لازمه این دین هستند. اگر اینها را از دین اسلام بگیری، این دین تبدیل به دین یهود و نصارا می شود. پس اونهایی که میگن اگر ما صداقت بکنیم کار و کسب ما کساد می شود، ما پول خوب به دست نمی آوریم، عزیز من و خدا قسم سخن این نیست، اشتباه است. این فقط وسوسه شیطان است که در گوش ما کرده است. اگر ما صداقت کردیم و راستی کردیم، الله جل مجده هیچ وقت صادقان را در دنیا خوار نمیگرداند. تکبیر! صدیق اکبر با صداقت خوار نشد، عمر با عدالت خوار نشد، عثمان با حیا خوار نشد، علی با شجاعت خوار نشد. الله بندگان نیک و بندگان نیک کردار خود را دوست دارد. پس عزیز من همنشینی کس را به خود انتخاب بکن که اراده تو را قوی بکند. امروز انسان ها چرا گناه میکنند؟ انسان ها گناه میکنند به 3 جهت، به 3 دلیل. اولین دلیلی که انسان گناه میکند جهل است، نمیداند گناه میکنند. دومین دلیلی که انسان ها گناه میکنند تکبر است، میدانند ولی تکبر کرده گناه میکنند، مثل ظالمان، مثل سفاکان، مثل اونهایی که در عریکه های قدرت تکیه زده بودند و خون مردم را میمکیدند. الله در دنیا خارشان گردانید. و سوم دلیلی که انسان ها گناه میکنند به اراده ضعف اراده دارند، تصمیم میگیرن گناه نکنن. جوانان با من تماس میگیره جناب مولانا من تصمیم گرفتم فلانی گناه را نکنم، باز نشد کردمش. تلاش کردم با فلانی صحبت نکنم، شد. تصمیم میگیرم نمازها قضا نمیشود، نشود، میشود.
تصمیم میگیرم اخلاق نیک داشته باشم، باز با پدر و مادر درشت و تون میگویم. چی کار بکنم؟ برادر من ضعف اراده داری تو. خب درمانش چیست جناب مولانا؟ به کدام شفاخانه بروم؟ شفاخانه قرآن. شفاخانه قرآن این تو را شفا میدهد. ضعف اراده داری، برو به نزد کسان بنشین که قوت اراده دارند. علما را هم نشین خود بگردان، صلحا را هم نشین خود بگردان، صوفیا را هم نشین خود بگردان، تبلیغی ها را هم نشین خود بگردان. چرا؟ ابو سعید ابوالخیر چه جالب شعر دارد، میگوید سرمایه عمر آدمی یک نفس است. سرمایه عمر آدمی یک نفس است. این یک نفس از برای یک هم نفس است. با هم نفس گر نفس بنشینی، مجموع حیات و عمر آن یک نفس است. الله اکبر. میگه کل عمر تو یک نفس است. اگر این نفس بند شد دیگر تو نیستی، انسان نیست، میمیرد. پس این یک نفس را برای یک هم نفس نگه بدار، برای یک اهل دل، نه اهل گل. ما امروز اهل گل میپالیم، نه اهل دل. امروز کسی را پیدا میکنیم که ما را به زنا بکشاند، ما کسی را پیدا میکنیم که در کنار ما لدو بازی کند، ما کسی را پیدا میکنیم که در کنار ما پابجی بزند. از شما میشنوم اکثر جوانان همین قسم نیستند. ما کسی را پیدا میکنیم که در میدان فوتبال با ما فوتبال بکند، ما کسی را پیدا میکنیم که با ما قلیون بزند، در حالی که عزیز من اینها همه آتشند، اینها واسکت انتحاری دارند. در کنار اینها بودن ایمان را منفجر میکنند، ایمان را منفجر میکنه. اگر تو در کنار عالم نشستی، در کنار مرد صالح نشستی، در کنار عابد و پرهیزگار نشستی، هر روز ببی قوی الاراده میشی، هر روز ببی از گناه فاصله میگیری. شما ببینی یک کسی که رفیق یک عالم میشود، بعد از مدت میبینی ریش پیدا کرده، بعد از مدت میبینی لنگی پوشیده، بعد از مدت میبینی اخلاق خوب پیدا کرده. اگر کسی 3 روز تبلیغی میرود به تبلیغ، بعد از 3 روز میای واقعا حالتش تغییر کرده است. یک حالت عجیب برش پیدا شده، اخلاق، به عالم احترام، به موسفید احترام، به همسایه احترام. اگر کسی به سیلی به صورتش بزنه میگه ببخش برادر دست درد نکرد. ببین صحبت صالح تو را صالح کند. مولانا میگه صحبت صالح تو را صالح کند، صحبت طالح تو را طالح کند، نار خندان باغ را خندان کند، صحبت نیکاند از نیکان کند. در کنار مردان صالح که نشستی تغییر میکنه وجود انسان. پس اونهایی که گناه میکنن چند دلیل داشتن؟ 3 دلیل. امروز با جهل کسی گناه نمیکنه، چون همه میدانن چی چیز حرام است چی چیز حلال است، همه میدانن چی چیز حلال چی چیز حرام. به تکبر عده‌ای هستن که گناه میکنن، اما اکثر مردم به ضعف اراده گناه میکنن، تصمیم میگیرن نکنن میکنن. پس ضعف اراده داری. برات گفتم که ضعف اراده را چی درمان میکنه؟ هم نشینی با مردان نیک. کسی که تو را بارها تصمیم گرفتی لدو نزنی، چرا کسی که لدو میزنه رسول الله صلی الله علیه و سلم میفرماید کسی که لدو میزنه او هم نافرمانی الله را کرده، هم نافرمانی رسول الله صلی الله علیه و سلم را کرده. شاید تو پرسان کنی لدو خو نه برآمده رسول خدا 14 سال پیش گفته بود. عزیز من لدوی الکترونیکی امروز کرامبول دیروز است. این سابق برآمده بود در زمان پیامبر. فرمود رسول صلی الله علیه و سلم من لعب بالنرد فقد عصى الله و رسوله. کسی که لدو بازی میکند، کسی که لدو میزند، اون نافرمانی الله را هم کرده، نافرمانی رسول الله صلی الله علیه و سلم را کرده. میبینی که این حدیث را شنیدی، الان توبه کردی، نمیخواهی بکنی، اون رفیقی که بارها تو را به لدو دعوت کرده کنارش نمیشین. کسی زنا کرده بود الان توبه کرده نمیخواد زنا بکنه، اون رفیقی که تو را به زنا کشانده بود همراهش نمیشین. کسی که به تو پیام‌های نادرست میفرسته، به تو فیلم‌های نادرست میفرسته در واتساپ تو، در ایموی تو، پس همراهش دیگر واتساپش چی کن؟ بلاک کن. واتساپش بلاک کن. هر پولی که تو را به گناه وصل میسازه اون پول را وقتی از سرش تیر شدی بچکانش، چپش کو که دوباره برنگردی به گناه. اگر کامپیوتر تو را به گناه میکشاند شف دلیدش بکن،
چیزهایی که در داخلش دارد. اگر موبایل تو را به گناه میکشاند، پس تمام اشیایی که در داخل موبایلت است، بارها گفتی موسیقی نمیشنوی، بازم شنیدی. بارها تصمیم گرفتی به فیلم مبتذل نگاه نمیکنی، با هم نگاه کردی. پاکش بکن، پاکش بکن و از الله در 2 رکعت نماز حاجت و توبه بخوان. خدایا به من توفیق نصیب بگردان، یا الله به من توفیق توبه نصیب بگردان، یا الله من توبه کردم، من ضعیفم، شیطان، دنیا، نفس، رفیق مرا نمیگذارد. پروردگار تو از همه قوی تر هستی، مرا نگذار که به سوی گناه حرکت کنم. پس الله جل مجدو دست من و تو را میگیرد. شماره چند شد؟ 38م. شماره 39 رسول الله صلی الله علیه و سلم میفرماید لعن الله، این خیلی جالب است، لعن الله من غیر منار الارض، لعنت خدا بر کسی که حدود زمین کسی را خراب میکند. لعنت خدا بر کسی که حدود زمین کسی را خراب میکند. چی معنا دارد؟ یعنی از زمین کسی دیگر دیوار خود را سر زمین کسی دیگر بالا میکند. کسی دیروز آمده بود شکایت میکرد که من چند تا نمره زمین را فروختم، کسی خرید، من تکت هم برایش دادم، اما 1 سال و 2 سال شاید اون فقیر بوده، چیزی نداشته، عمارت آباد نکرده، زمین را دیوار نکرده، کسی دیگه آمده اون را به کسی دیگر فروخته. عزیز من، این پولها را چگونه هضم میکنن؟ من حیران میمانم. این پولهای به ظلم را، این پولهای به غصب را چگونه اینها هضم میکنن؟ این پولهای حرام را چگونه هضم میکنن؟ رسول خدا میفرماید عده هم هستن به خواهر خود میراث نمیدهند. میراث پدر را گرفتن، زمین و باغ و دکانش را گرفتن، به خواهرش میگه دیگه تو میراث نگی، به ما عیب است که تو میراث بگیری. اقوام هستن در این افغانستان که عیب میپندارن میراث دادن را به خواهران، در حالی که خبر نیستن. من اخذ شبرا من الارض توقه من 7 اراضین. رسول الله صلی الله علیه و سلم میفرماید کسی که 1 بلس زمین کسی را میگیرد، خدای پروردگار عالم در روز قیامت زمین را 7 طبق زمین را حلقه میکند و به گردنش میاندازد. این حدیث امام بخاری است. عزیز من، اگر یک خواهرت 100 بار به تو گفت من میراث نمیگیرم، باز دعوا کرد، میراث گرفته میتواند. اگر 100 بار یک خواهر گفت من میراث خود را بخشیدم، بخشیده نمی شود. این را میگن حق اجباری از طرف الله جل مجدو مشخص شده. چیزی را که خدا بخشیده اون رد نمی شود. اگر 100 بار خواهر گفت من بخشیدم، فرزندش بلند شد از تو میتونه میراث خود را بگیره و تو هم میتونی میراث مادر خود را بگیری ولو که بخشیده باشند، مگر در صورتی که مادر مال خود را قبض کرده، زمین خود را گرفته، دکان خود را گرفته، بعد از این که به قبضش آمد، بعد از این فهمید این مال من است، بدونی که پیشانیت را ترش کردی، بدون از اینکه گفتی دیگه قطع ارتباط با من، تو از من میراث گرفتی، دیگه خواهر من هستی. متاسفانه امروز چه مرضهایی که در بین ملت افغان نیست. از 4 طرف ما را مرض گرفته. باور بکنین 100% مشکل داریم ما، 100% نیاز به شفاخانه قرآن داریم که ما را درمان بکند. کسانی بودن مرد خوب بودن، نمازگزار، ولی حق خواهر خود را نمیدن. مرد خوب بودن، زمین را به غصب گرفتن، زمین مسلمان را گرفتن، به دعواهای باطل اون را به حلقه خود در آوردن، زمین مسلمان را دوباره مسترد نمی کنند، در حالی که رسول صلی الله علیه و سلم لعنت کرده کسی که منار زمین را خراب بکند، حدود کسی را بگیرد از زمینش. این خیلی خطرناک است، ولی کسی به این توجه نمی کند. بنابراین من پیشتر گفتم عزیزان من، ظلم ناپایدار است. ظلم به درازا نمی کشد. چراغ ظلم ظالم تا دم محشر نمی سوزد. اگر سوزد شبی سوزد، شبی دیگر نمی سوزد. دیدین اونهایی که ظلم کردن چی شدن؟ اونهایی که ظلم کردن کجا شدن؟ ظالمان را خدا چگونه خوار و ذلیل در طول تاریخ گردانید. فرعون با اون دبدبه‌ای که داشت چگونه خدا خوار و ذلیل گردانید. نمرود را خدا چگونه خوار و ذلیل گردانید. پس هر که ظلم میکند اون ناپایدار است. ولی عدالت چیزی است که شاید یک چند روز تحت شعاع قدرت قرار بگیرد. حق چیزی است که تحت شعاع قدرت قرار میگیرد، اما یک روز از پشت پرده حق ظاهر می شود. الله جل مجدو حامی و نگهبان کسانی هستند که راستی دارند، صداقت دارند، عدالت دارند.
الله نصیب کل ما و شما بگرداند. و شماره 40 رسول صلی الله علیه و سلم در شماره 40 می فرماید لعن عبد الدینار و لعن عبد الدرهم. لعنت شده از جانب خدا بنده پول را، لعنت کرده شده از جانب پروردگار بنده پول را، بنده دینار را، بنده درهم را. امروز تعبیرش لعنت کرده شده بنده دلار را و بنده افغانی را، که تا اینجا هم ما تشریح کردیم کلش همون می شود. یعنی لعنت کرده شده اونهایی که ایمان به پول آوردن، همه چیز را پول می دانند. رسول خدا فرمود الا ان الدنیا ملعونتون، بدان ای امتان من دنیا ملعون است، مطرود است، از نظر رحمت پروردگار دور افتاده است. از روزی که خدا این دنیا را خلق کرده یک بار به نظر رحمت به این دنیا نگاه نکرده. وقتی که نگاه میکنه میدونید کجا رو نگاه میکنه؟ قلب بنده مؤمن خود را. روز 70 مرتبه در یک حدیث داریم، روز 70 مرتبه پروردگار قلب بنده مسلمان خود نگاه میکنه. تکبیر! ان الله لا ينظر الى صوركم و اموالكم. یقینا پروردگار به مالهای شما نگاه نمی کند، به صورتهای شما نگاه نمی کند. پس نگاه پروردگار در کجا هست؟ ولکن ينظر الى قلوبكم و اعمالكم. الله به قلبهای شما نگاه می کند و به اعمال شما نگاه می کند. پس این پول سبب نجات نیست. لعن عبد الدینار و لعن عبد الدرهم. لعنت کرده شده بنده دلار را و لعنت کرده شده بنده افغانی را. من نمیگم پول زشت است، پول بد است. میتونی با پول خدا را به دست بیاوری. کسی که پول دارد زکات میپردازد، کسی پول دارد صدقه میدهد، کسی پول دارد مسجد اعمار میکند، کسی پول دارد مدرسه میسازد، کسی پول دارد طلبه علم را تمویل میکند، امرار معاشش را، کسی پول دارد به حج میرود، کسی پول دارد برادر مسلمانش را عروسیش را میکند. اینها همه رسیدن به خدا هستند. خدا به ما و شما پول عثمان غنی را نصیب بگرداند. صدیق اکبر 40,000 درهم داشت. چقدر؟ 40,000 درهم. وقتی غزوه تبوک شد رسول صلی الله علیه و سلم فراخوان داد که بیارین مالهایتان را بیارین که در مجاهدین کمک کنین. حضرت صدیق اکبر 40,000 درهم تمام ثروت خود را آورد به طبق اخلاص به پیش پیامبر گذاشت. رسول صلی الله علیه و سلم پرسان کرد ای ابابکر در خانه چی گذاشتی؟ چقدر مال در خانه گذاشتی؟ میدونین که چه گفت صدیق اکبر؟ حضرت صدیق اکبر گفت یا رسول الله در خانه الله و رسولش را. ولی این کار را که ما نمیتونیم، امکان نداره ما صدیق شویم، امکان نداره ما صدیق شویم. حداقل مسیر صدیق اکبر را باید تعقیب کرد. عزیز من، صدیق اکبر چنان دل داشت، چنان ارتباط با پروردگارش برقرار کرده بود، چنان یقین برش حاصل شده بود که در جمعه قبلی من گفتم که امروز مردم میگه رازقی است الله، ولی به این یقین ندارن. تبلیغی ها یک جمله خیلی جالب داره، میگه این کلمه را خو میخوانیم، تلاش بکنیم که کلمه در کجا پایین شود؟ در قلب و دل پایین شود. عزیز من، ما میدانیم الله رازق است اما یقین نداریم. میگیم گرسنگی میمیریم، کارها در بازار نیست، از گرسنگی هیچ کسی از گرسنگی نمیمیرد. اگر کسی از گرسنگی مرد اون در تقدیرش نوشته شده است. ما به قضا و قدر پروردگار ایمان داریم. اگر کسی از گرسنگی میمیرد اون نوشته شده برایش. پس اگر قرار است از گرسنگی کسی بمیرد، اگر کل آبهای دنیا، کل غذاهای دنیا را جمع بکنی در گلولش بریزانی باز هم از گرسنگی میمیرد. این یقین را باید داشته باشیم من و تو. پس خوردن و نوشیدن ما را سیر نمی کند. خدا هست که تأثیر را به غذا گذاشته است. اگر تأثیر را از غذا گرفت غذا ما را سیر کرده نمیتونه. خدا هست که تأثیری که ما را سیراب میکند آب الله با آب گذاشته، اگر این را گرفت از پیشش آب ما را سیراب کرده نمیتواند. این یقین را باید پیدا بکنیم. الله به ما و شما توفیق عمل نصیب بگردانه. دو زانو بشین ان شاء الله دعا میکنیم. الله بكل شما اجر نصيب بقدرنا. الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى كل ملائكة المقربين وعلى أهل طاعتك أجمعين. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. الهی پروردگارا
ما را از نیکویی بخشش و پرده پوششت محروم مگردان. الهی پروردگارا ابر رحمتت را بر سر گناهانمان بینداز. الهی پروردگارا باران رحمتت را به دلهای ما بباران. الهی پروردگارا بنده هایی که گریخته است درگاه مولایش هستند، پروردگارا هیچ راه و مأوا و جایی جز درگاه مولایش نیست. پروردگارا ما را همه را به درگاه خود برگردان. الهی پروردگارا اگر ما فرار کردیم از درگاه تو، خدایا زنجیر محبتت را به گردنهای ما بیانداز و ما را به سوی خود فرا بخوان. الهی پروردگارا اگر جوانان تو را فراموش کردند، جوانان هستند که به گناه آلوده هستند، خدایا زنجیر محبتت را به گردنهایشان بیانداز به سوی خودت بکشان. الهی به خواهران و مادران معفت و حیا و پاک دامنی نصیب بگردان. الهی اموات ما را غریق رحمت خیش بگردان. الهی مریضان ما را شفای عاجل نصیب بگردان. الهی عزیزان و دوستانی که از راههای دور تشریف آوردن در این خانه تو، یا الله تو کریم و مهربان هستی، پروردگار تو ستار هستی. خدایا تو گناهان زیادی از بندگان را نادیده گرفتی، اونها را بخشیدی. یا الله ما هم به در تو آمده این، پروردگار ما را از در خودت ناامید برمگردان. الهی هر مرضی که در وجود ما هست، هر گناهی که در وجود ما هست، پروردگار خودت شفا نصیب بگردان. الهی اون مرض را از بدن ما پاک بگردان. الهی فقر و بیچارگی که در میان امت اسلامی است، از خزانه های غیب خودت پروردگار این فقر را از میان امت اسلامی بردار. الهی پروردگار ما در خانه تو جمع شدیم، به ما فرزندان صالح و دیندار نصیب بگردان. الهی پروردگار دختران با حیا و با عفت نصیب بگردان. الهی زنان عابده و ساجده به ما نصیب بگردان. و صلی الله تعالی و سلم علی خیر خلقه سیدنا محمد و آله و اصحابه اجمعین. امروز می رویم شخص را دقیق و درست می شناسیم که شخص سوم اسلام است. اسمش است عمر رضی الله تعالی عنه. این شخصیت کسی است که رسول معظم اسلام صلی الله علیه و سلم، حدیث امام بخاری است، می‌فرمایند که من در خواب، رسول خدا می‌فرماید خواب انبیا وحی است، میگوید من در خواب داخل جنت شدم، قصر را دیدم، بسیار قصر زیبا و مجلل، زن زیبا و قشنگی که بی‌نظیر بود، تا هنوز ندیده بودم. در پایین همین قصر وضو می گرفت. من پرسیدم این قصر مال چه کسی است؟ گفتن مال عمر است. مال عمر است. رسول خدا فردای آن روز به عمر می گوید ای عمر جان، من در شب در خواب در جنت رفتم، نزدیک قصر تو شدم، دیدم که زن اونجا طهارت می گرفت، وضو می گرفت، غیرت تو یادم آمد ای عمر، ای عمر غیرت تو یادم آمد، من نزدیک نشدم، دوباره برگشتم. رسول خدا صلی الله علیه و سلم به عمر میگوید ای عمر، من نزدیک های قصر تو در جنت شدم، زن را دیدم وضو میگرفت، گفتم این قصر مال کیست؟ گفت مال عمر. گفتم این زن مال کیست؟ گفت این حور عمر. غیرت تو یادم آمد، نزدیک نشدم. عمر میگوید یا رسول الله فدایت شوم، به شما غیرت. این شخصیت را امروز بشناسیم. ای کاش که امروز عمر می بود. ای عمر جان، ای کاش امروز می بودی که تمام امت محمد تشنه عدالت تو هستند. ای عمر، ای کاش امروز می بودی، می دیدی که حجاب محمد را آتش می زند. ای عمر، ای کاش امروز می بودی، دختران امتت را می دیدی که چه کار می کنند، دختران امت رسول خدا را می دیدی که چه کار می کنند.
ولی ای کاش عمر جان تو میدیدی و میبودی که میدیدی دختر از دختران رسول خدا برای حجابش در هندوستان چه زجر میکشد. امروز عمر نداریم، نام عمر است ولی خود عمر نیست، نام ابوبکر هست ولی خود ابوبکر نیست. ای کاش می بود. امروز عزیزترین امت در کره زمین به خدایی که محمد را به رسالت فرستاد، اگر عمر می بود عزیزترین امت رسول خدا در تمام کره زمین می بودند. حضرت عمر در 13 سال بعد از عام فیل به دنیا آمد. یعنی 13 سال از رسول خدا کوچکتر بودن، 13 سال خرد بودن از محبوب ما، از نبی ما صلی الله علیه و سلم. اسم پدرش خطاب است، خطاب. نام مادرش حنتمه بنت هشام است. وقتی رسول خدا صلی الله علیه و سلم یک بار با آواز بلند زمزمه بکنید صلی الله علیه و سلم، وقتی به پیامبری مبعوث می شود، عمر 27 سال دارد. 27 سال دارد. سرسخت‌ترین مرد بود پیش از اسلام، مرد قوی هیکل، سر مبارکش تاس بود، مو نداشت، ریش بسیار بزرگ داشت، اینقدر هیکل بزرگ داشت که از دور که دیده میشد فکر میکردین که سر حیوان سوار هست، خیلی هیکل بزرگ داشت. چهرهش گندمی رنگ بود، مایل به سرخ. وقتی رسول خدا صلی الله علیه و سلم در بلندهای کوی صفا اعلان میکند لا اله الا الله محمد رسول الله، عمر دشمنی را شروع میکند با محمد صلی الله علیه و سلم و اصحابش. سرسخت‌ترین دشمن اسلام بود. خیلی مسلمان ها را شکنجه میکرد، خیلی مسلمان ها را اذیت و آزار میداد، تا اینکه سال 6 بعثت است که 6 سال تیر شده از اینکه رسول خدا با پیامبری مبعوث شده است. روز از روزها عمر تصمیم میگیرد که برود رسول خدا را شهید بگرداند. شمشیر بر می دارد، حرکت می کند، هوا گرم است. در کوچه های مکه کجا می رود عمر؟ در جستجوی محبوب ما رسول خدا هست صلی الله علیه و سلم. در همین اثنا مرد از قبیله بنی زهره که اسمش نعیم است سر راه عمر می آید و عمر می گوید ای عمر چرا عصبانی هستی؟ چی شده؟ می گوید می روم نعوذ بالله امروز مردم را از شر محمد صلی الله علیه و سلم خلاص می گردانم. نعیم می گوید تو دنبال رسول خدا چی می کنی؟ برو دنبال خواهرت و دنبال یزنه خود که مسلمان شدن، تو خبر نداری، اسلام داخل خانه‌ات هست، تو خبر نداری. عمر سراسیمه می شود و عصبانی بر می گردد، می رود. این زمان است که مسلمان ها 39 مردن 11 زن. مسلمان ها مجموعشان 39 مرد هستند 11 زن. ولی رسول خدا صلی الله علیه و سلم هر فقیری که مسلمان می شود، کسی که در میان اصحابش کمی غنیمت‌تر از ثروت دارد، زندگیش خوب است، این مرد فقیر را به اون مرد مسلمانی که ثروتمندتر است به اون می سپارد که خوراکش با تو باشد. در خانه
داماد عمر، همون یزنه دیگه داماد میشه، داماد عمر خباب را رسول خدا فرستاده تا به اونها قرآن تعلیم بکند و همون جا غذای خود را هم بخورد. عمر می آید، وقت آواز پاهای عمر را خواهرش می شنود، اسم خواهرش فاطمه هست، وقت آواز پاهای عمر را می شنود سراسیمه می شوند، خباب را در جای پنهان می کنند، ولی عمر آواز قرآن را شنیده است. عمر آواز قرآن را شنیده، در را می زند، صدا می زنند داخل خانه چه کسی است؟ میگه عمر است. در را باز می کنند. عمر میگوید چی می خواندین شما؟ خواهرش میگوید هیچ چیز، با هم صحبت میکردیم، با هم صحبت میکردیم. حضرت عمر میگوید من اطلاع پیدا کردم و خبر شدم که شما مسلمان شدین. داماد عمر و اون یزنیش بر عمر میگوید اگر دین غیر از دین تو بهتر باشد باز چگونه؟ چی کار بکنیم ما؟ وقتی این سخن از زبان دامادش کنده می شود، عمر اون را به زیر پای خود می خواباند و خواهرش می دود تا شوهر خود را نجات بدهد از دست عمر. سیلی محکم عمر به صورت خواهر خود می زند. در روایت رد گوشواره پاره می شود یا اینکه صورتش خون آلود می شود. همین که خواهر عمر از دیگر مثل عمر است، با صدا می زند ای عمر هرچی از دستت می آید بکن، اشهد ان لا اله الا الله و اشهد ان محمد رسول الله. عمر وقتی به صورت خواهر نگاه می کند که صورت خواهر پر از خون است، شرمنده می شود، می گوید همون چیزی را که می خواندین به من بدهین. خواهرش برای حضرت عمر می گوید ای عمر تو نجسی، این کلام پروردگار من است، تو نجسی، تو جنوب شدی غسل نمی کنی، تا زمانی که غسل نکنی این را به دست تو نمی دهم. عمر حرکت می کند، می رود غسل می کند، بر می گردد، می گوید اون صحیفه را به من بده. وقت صحیفه را به دست خود می گیرد، عمر که دم آغازش نوشته هست بسم الله الرحمن الرحیم طه ما انزلنا عليك القرآن لتشقى إلا تذكرة لمن يخشى تنزيلا ممن خلق طه ما أنزلنا عليك القرآن لتشقى. ای رسول ما این قرآن را به تو نازل نکردیم که تو را به رنج بیندازد. قرآن کسی را رنج نمیدهد، آرام میکند. میفرماید تذکرة لمن یخشی، این پند است برای بندگانی که از خدا میترسند. یک بار با آواز بلند بگویین یا الله، ما از تو میترسیم. الا تذکرة لمن یخشی تنزیلا ممن خلق الارض والسماوات العلا. این قرآن نازل شده
از آدرس آن خالق که آسمانها و این زمین، آسمانهای بلند و این زمین را ساخته است و خلق کرده است. 14 آیه از این میخواند تا در یک آیه های 14 میرسد که خدا چه زیبا خود را میگوید. میفرماید اننی انا الله لا اله الا انا فاعبدنی. من هستم خدا، من هستم خالق آسمان ها و زمین، مرا عبادت بکنین. و اقیم الصلاة لذکری، نماز را برای یاد من اقامه بکنین. وقتی تا اینجا میرسد دیگر عمر جرأت ندارد، دیگر عمر دست و پایش میلرزد. این قرآن به کدام سینه داخل نشد تو سینه را دگرگون نکرده باشد. تو میدانی که سوز قرائت تو دگرگون ساخت تقدیر عمر را. حضرت عمر از جای خود بلند می شود و به هیچ کس توجه نمی کند، پرسان می کند. وقتی این آواز را خباب می شنود، حضرت عمر صدا می زند رسول خدا را به من نشان بده، این کجا هست؟ خباب از اون جایی که پنهان شده بود پایین می شود، می آید می گوید عمر دعای محبوب ما در حق تو قبول شد، در حق تو قبول شد. گفتن چه دعا کرده بود رسول خدا؟ گفت دعا کرد اللهم اعز الاسلام بعمر، ای الله اسلام را عزت بده به مسلمان شدن عمر. میگوید واقعا رسول خدا همین کلام را گفت؟ میگوید بله من خودم شنیدم. حرکت میکند عمر در کوچه های مکه. کجا میروی ای عمر؟ مگر میروی که رسول خدا را شهید بکنی؟ نه، میروم تا غلام محمد شوم، میروم تا غلام رسول خدا شوم. حرکت می کند، آدرس را پرسان می کند که رسول خدا کجاست. هنوز پیامبر پنهان است، آدرس رسول خدا به کسی معلوم نبود. یک روز به خانه یک صحابه، روز دیگر به خانه دیگر صحابه. فدای تو شم یا رسول الله، به خاطر ما چه رنج هایی که نکشیدی. به خاطر من و تو چه سختی هایی که نکشید، ولی امروز امتش حجاب را آتش میزنند. کجا میروی عمر؟ در جستجوی رسول خدا هست. پیامبر کجاست؟ میگویند خانه ارقم ابن ارقم است. حرکت میکند، پشت در میرسد، در را میزند. کسی نزدیک در میشود، نزدیکتر و نزدیکتر از سوراخ دروازه نگاه میکند که عمر است. عمر که مرد با هیکل و شجاع و قوی بود. این صحابه ناراحت و این صحابه در ترس میشود که مبادا عمر به رسول خدا صدمه برساند. دوباره بر میگردد، میگوید یا رسول الله
عمر آمده است. چیکار کنیم؟ در را باز کنیم. مرد شجاع سید الشهدا حضرت حمزه در کنار رسول خدا استاده است. عرض می کند برو در را باز کن. اگر به نیت درست آمده باشد خوب، و اگر نیت خراب داشته باشد با شمشیر خودش را نابود می کنم. برو. حمزه از دیگه شیر بود. می رود در را باز می کنند. همین که در باز می شود عمر داخل می شود. رسول خدا از جای خود حرکت می کند، گریبان عمر را می گیرد، محکم می گوید ای پسر خطاب برای چی آمدی؟ می گوید یا رسول الله اشهد ان لا اله الا الله و اشهد انک رسول الله. من مسلمان شدم یا رسول الله. رسول خدا آنقدر خوشحال می شود، آنقدر خوشحال می شود که چهره رسول خدا می درخشد. چقدر حریص بود، چقدر پیامبر نازدانه و محبوب ما حریص بود که یک فرد امت بیاین مسلمان شود، یک فرد امت بیاین خدا را پرستش کنند، یک فرد امت داخل جهنم نرود. آنقدر حریص بودن، خیلی خوشحال شدن. بعدش حضرت عمر رو میکند به رسول خدا، عرض میکند یا رسول الله آیا ما به حق نیستیم؟ رسول خدا میفرماید بله عمر جان ما به حق هستیم. میگوید رسول ای یا رسول الله امروز دیگر نباید اسلام مخفی بماند. عمر کل جانش را فدای اسلام میکند. باید اسلام به گوش همگان برسد. رسول خدا میگوید ما اندکیم، 40 نفر هستیم. حضرت عمر میگوید یا رسول الله این 40 نفر را به 2 گروه تقسیم بکنیم. در سر یک گروه من استاد میشوم، در سر گروه دیگر حمزه استاد میشود. شما به پشت ما باشید. هر آسیبی که میرسد جان عمر فدای محمد، جان عمر فدای رسول خدا. چنان تکبیر بلند میگویند. یک بار با آواز بلند الله اکبر. چنان تکبیر بلند میگویند که تمام اهل مکه میشنوند. چی شده؟ میگوید عمر مسلمان شده. حضرت عبدالله ابن مسعود رضی الله تعالی عنه میفرماید به خدایی که محمد را به رسالت فرستاد آنقدر عزت پیدا کرد اسلام به مسلمان شدن عمر که پیش از اون ما مثالش را ندیده بودیم. اسلام قوت گرفت که عمر مسلمان شد. عزیزان من این شخصیت را باید بشناسیم. ای جوانان، عمر در 6 بعثت مسلمان شد. 27 ساله بود که پیامبر به پیامبری مبعوث شد. 6 که سر 27 باری چند میشه؟ 33. عمر به 33 سالگی به رسول خدا اعلان میکند یا رسول الله جان عمر فدای اسلام. یا رسول الله نباید اسلام بعد از این که عمر مسلمان شده مخفی بماند. ای جوانی 33 ساله، ای پدر 40 ساله، ای کاکای 50 ساله، من و تو هم پیرو عمر هستیم. من و تو هم پیشوای ما و مقتدای ما عمر است. ای جوان چگونه تمام شب را به گیم مصروف باشی تو در حالی که پیشوای مثل عمر داری؟ چگونه شبها به فیلمهای مبتذل خود را مصروف بکنی در حالی که عمر برای تو 6 تا کار در شکمش خورده است؟ روز قیامت از خونهای شهدا از من تو پرسیده می شود. من دیروز در یک مجلس گفتم
در یک مجلس دیروز من گفتم که به خدا قسم در روز قیامت خون حیات الدین صاحبی از امت پرسیده می شود که چرا حیات الدین شهید شد. خون ایاز نیازی از امت پرسیده می شود، خون مسلمیان از امت پرسیده می شود. اینا چی کرده بودن؟ اینا چی کرده بودن جز این که میخواستن جوان امت نجات پیدا کنند، خواهر امت نجات پیدا کنند. گناهشان چی بود؟ گناهشان این بود که میخواستن من و تو به جنت برویم، برای من و تو شهید شدن. این از تک تک و فرد امت پرسیده می شود. خون حضرت عمر، خون حضرت عثمان، خون حضرت علی از امت پرسیده می شود. بعد زمان هجرت فرا می رسد. زمان هجرت فرا می رسد چون مسلمان ها بسیار مورد آزار و اذیت هستند در مکه. خود رسول خدا صلی الله علیه و سلم هم مورد آزار و اذیت است. اصحاب پیامبر شبانه پنهان که کسی نبیند مخفی از مکه می روند به طرف مدینه. از راههای می روند که راههای عبور مرور همیشگی مردم نبود، از ترس که مبادا اهل مکه خبر شوند و ما را بکشند و شهید بگردانند. نوبت عمر می رسد. ای جوان، به خدا هر فرد من و تو مثل عمر می توانیم. خدای عمر خدای من و تو هست. خدای عمر ضعیف نشده، خدای عمر ضعیف نیست، خدای عمر غافل نیست، خدای عمر درمانده نشده، هنوزم خالق آسمان ها و زمین است. عمر حرکت می کند، شمشیر به دست دارد، کمان را هم به گردن خود آویخته است، تیرها را به دست خود گرفته می آید، به گرد کعبه طواف می زند، 7 طواف. بعد صدا می زند ای اهل مکه، ای ابا جهل، ای ابا سفیان، ای صنادید قریش، ای مشرکین، ای دشمنان خدا، آگاه باشین که عمر امروز هجرت می کند. عمر امروز هجرت می کند به طرف مدینه الرسول. یا الله، همه ما را به مدینه الرسول برسان. یا الله، امروز از این افغانستان، از این زبانهای پر از گناه، یک سلام ما را به محبوب ما رسول الله صلی الله علیه و سلم به مدینه برسان. عمر صدا میزند که امروز عمر میخواهد هجرت بکند. هر کسی که میخواهد مادرش در عزایش بنشیند، زنش بیوه شود، فرزندش یتیم شود، بیاید در جلو عمر استاده شود. عمر امروز هجرت میکند به طرف مدینه الرسول. هر کی میخواهد مادرش در عزایش بنشیند، زنش بیوه شود، فرزندش یتیم شود، بیاید در برابر عمر، به جلو عمر را بگیرد. چی می شود که جوان از جای خود بلند شود، صدا بزند که من میخواهم نکاح سنتی بکنم، من میخواهم زنم را مثل که علی فاطمه را عروسی کرد عروسی بکنم. کسی که جرأت دارد در برابر من استاده شود. کجاست این جوان؟ کجاست که دست پای این جوان را ببوسیم؟ مثل که عمر در برابر مشرکین، سران قریش، دشمنان اسلام استاده می شود. می گوید اگر می خواهید که مادرتان در عزایتان بنشیند،
زنانتان بیوه شود، فرزندانتان یتیم شود، بیا این جلوه عمر را بگیری. کجاست امروز جوانی که بلند شود در خانه که خواهرم اگر بار دیگر تو را بی حجاب دیدم هیچ کسی این خانه نمیتواند جلو من را بگیرد، من خود را فدای دین الله میکنم. کجاست این جوان؟ جوانان میگن ما عروسی اسلامی کردن نمیتوانیم به خاطر که زن ما نمیماند ما را. افسوس نیست به حال این امت؟ افسوس نیست به حال این جوان؟ این زن گرفته برای خودش یا شوهر گرفته برای خودش، میگه زنم نمیپذیرد. خو این زنی که نمیپذیرد در آینده چی توقع داری از این زن؟ امام ابو حنیفه به دنیا می آورد این زن، عمر گونه ها به دنیا می آورد این زن. من امیدوار هستم که انشاءالله جوانانی که اینجا هستن بعد از این انشاءالله نکاح خود را اسلامی میگیرن. دستا بلند. عزیزان من، مثل عمر شجاع باش، چرا انسانی که ترسوست زندگی لذت ندارد با ترس. زندگی با ترس لذت ندارد. الله بنده ترسو را دوست ندارد. الله از بنده ای که میترسد خوشش نمیآید. الله فقط دوست دارد بنده اش فقط از خودش بترسد. حرکت میکند میرود به طرف مدینه، کس جرأت نمیکند به دنبال عمر برود. همین عمر شجاع، همین عمر دلاور، همین عمری که تمام وجودش ایمان بود. رسول خدا صلی الله علیه و سلم فرمود شب از شبها در خواب میبینم که مردمان را به من پیش میکردن، هر کسی که به من پیش میشد میدیدم که لباس دارد، یکی تا زانو دیگر پایین تر از زانو. عمر را به من آوردن. وقتی دیدم که لباس عمر آنقدر دراز است که از پاشینه های پایش پایین آمده حتی به زمین اصابت میکند، پرسیدن یا رسول الله تعبیر این خواب چیست؟ رسول خدا فرمود تعبیر این خواب این است که عمر تمام وجودش ایمان است. تمام وجودش ایمان است. همین عمر شجاع، همین عمر دلاور وقت در مدینه می رود، اونجا امیر المؤمنین می شود بعد از صدیق اکبر رضی الله تعالی عنه. یک روز اصحاب عمر حرکت میکنن که حضرت عمر را جستجو میکنن کجا رفته عمر. میبینن که یک مشک پر از آب به سر شانه عمر است، خودش حکومت میکند به ثلث کره زمین. یک مشک پر از آب به سر شانه عمر است، در کوچه های مدینه کوچه به کوچه میگردد. پرسان کردن عمر جان این مشک آب خاطری چی سر شانه های تو است؟ مشک را به ما بده، تو امیر المؤمنین هستی. حضرت عمر میگوید بگذارین این مشک آب پیرزن است که در اینجا مزدور ندارد، من مزدور اون پیرزنم. میگوید امروز خبر رسید از سرزمین روم و سرزمین ایران که ای عمر وقت نام تو را پادشاه روم میشنود پشتش میلرزد. دیدم که نفسم کمی حرکت کرد، ترسیدم که نفسم غرور نکند، تکبر نکند. نفس خود را درس دادم که دیگر دعوا نکند، دیگر غرور نکند. این مشک آب را به سر شانه خود گذاشتم، به نفس خود گفتم ای نفس تو چیزی نیستی، تو چیزی نیستی، همه مال خداست. روز از روزها حضرت عمر رضی الله تعالی عنه بعد از اینکه کار خلافت روز به پایان می رسید، در بعض امورات مردم مصروف می شد و مشغول می شد، مرد آمد به حضرت عمر نزدیک شد و نزدیکتر و نزدیکتر. به حضرت عمر گفت که یا امیر المؤمنین من با فلانی دعوا دارم، چی می شود همراه من بروی اون دعوا را حل بکنی؟
حضرت عمر دره خود را کشید محکم به سر اون مرد زد. گفت وقتی که من اونجا جایی که فیصله ها صورت میگیرد، قضاوت ها صورت میگیرد، تمام روز اونجا انتظار میکشم نمیایی، وقتی که من از اونجا پایین شدم الان مصروف دیگر امور هستم میایی که با فلانی دعوا دارم. این مرد حرکت میکند. امین که حرکت میکند یک بار عمر متوجه میشود که چی کار کرده است. صدا میزند اون مرد را زود دوباره برش گردانید. مردم میروند مرد را میگیرن میآورن. وقتی نزدیک عمر استاده میکنند چشمان عمر پر از اشک شده است. دره را به دست اون مرد میدهد، برایش میگوید تو را به خدا به سر عمر بزن. کجاست این امیر امروز؟ ای کاش که چون این امیرهای در این دنیا می داشتیم که به رعیت خود میگو بگیر این دره را به سر من بزن که من به تو ظلم کردم. دره را میدهد به دست آن رعیت. اون مرد اجنبی میگوید بزن به سر امیرالمؤمنین که من تو را بیجا زدم. میگوید که نه، من تو را به خدا واگذار میکنم. حضرت عمر میگوید یا به سرم بزن یا مرا ببخش، من غلط کردم. بعدش اون مرد میگوید من تو را بخشیدم. حضرت عمر حرکت میکند. حضرت اسلم میگوید من رفتم به دنبال عمر. وقت رفتم دیدم داخل حجره شد. داخل حجره شد، سر نماز استاده شد. دیدم که فریاد عمر، گریه عمر تمام این فضا را گرفته است. بعد از اینکه نماز به پایان رسید صدا میزد ای عمر تو گوسفند چران بودی؟ ای عمر تو مسلمان نبودی؟ ای عمر تو ارزش نداشتی؟ ای عمر تو چوپان خطاب بودی؟ الان الله به تو ایمان نصیب گردانید، الله به تو خلافت داد، الله تو را امیرالمؤمنین کرد. چگونه با مسلمان ها این گونه رفتار میکنی؟ خود را سرزنش میکرد و گریه میکرد. این گونه تواضع داشت. روز از روزها از کوچه های مدینه میگذشت، بچه ها با هم بازی میکردن، بچه های خردسال. حضرت عمر یک بچه خردسال 5 ساله را دستکش را گرفت، 1 تا درهم به کف دستش گذاشت، گفت با عمر یک دعا بکن، با عمر یک دعا بکن، به خاطر که تو طفل بیگناه هستی، شاید الله دعای تو را قبول کند، روز قیامت عمر از عذاب الله نجات پیدا کند. در حالی که رسول خدا با عمر میگوید من قصر تو را در جنت دیدم، ولی عمر این گونه از خدا میترسد. امروز 4 رکعت نماز ما چقدر غرور میکنیم، با 3 روز تبلیغ چقدر غرور میکنیم، با 1 شب جمعه در حلقه ذکر چقدر غرور میکنیم، با 1 صحبت در روز جمعه سر منبر چقدر غرور میکنیم. بیایم عذر بکنیم یا الله. بیاییم عذر بکنیم به الله که الله ما کی بودیم که ما را مسلمان خلق کردیم؟ ما چه کرده بودیم که ما را امت رسول الله خلق کردی؟ همه ما باید بگوییم یا الله ما کی بودیم که ما را از کجا به نماز جمعه اینجا آوردی؟ جوان دعا کن که خدا دست من و تو را از زنا گرفته است. پدر و مادر من تو مسلمان است. یک دعوتگر که در آمریکا مسلمان شده بود، خودش در سخنرانی میگفت ای مسلمین شکر خدا را بجا کنید که شما می توانید به پدر و مادرتان دعا کنید.
ولی من نمیتوانم. پدر من کافر است، مادر من کافر است، الله اجازه نداده است، ولی پدر و مادر من مسلمان است. عزیز دل، ما چه کرده بودیم که الله این اندازه نعمت به ما داده است؟ چقدر شکرش رو باید به جا بکنیم. حضرت عمر رضی الله تعالی عنه در زمان خلافت صدیق اکبر رضی الله تعالی عنه پیرزن در نواحی مدینه قرار دارد، هیچ کس ندارد، هیچ کس کوی ندارد که خدمتش را بکند. عمر شبها پنهان صورت خود را می پوشاند، می رود تا مزدوری خانه اون پیرزن را بکند. حرکت می کند، می آید نزدیکه های خانه آن پیرزن می شود، می بیند که تمام کار پیرزن را کس دیگر کرده است، تمام چیز به سر جایش است، هیچ نیازی این پیرزن ندارد. پرسان می کند مادر جان چی کسی آمده بود؟ می گوید من نمیدانم، کسی آمده بود صورتش پنهان بود، کار کرد و رفت. عمر می گوید این چه کسی است؟ این چه کسی است که پنهان می آید پیش از این که من بیایم، پیش از این که خدا این اجر را به من بدهد اون می گیرد. شب در قابو می نشیند، ناگهان می بیند که در کوچه های همین، در کوچه همین پیرزن آواز پای می آید، نزدیکتر و نزدیکتر می شود. عمر خوب تماشا می کند، می بیند که صدیق اکبر است. ما چگونه مقتداهای داشتیم، چگونه پیشواهای داشتیم. می بیند که صدیق اکبر است، وارد خانه پیرزن می شود، جارو به دستش اولی را جارو می زند. عزیز من، غرور نکن که غرور به مسلمان نمی زیبد، غرور به بنده نمی زیبد. تکبر صفت خداست، تکبر به خدا می زیبد. تواضع و شکستگی و عاجزی. وقت سر موتر آخرین سیستم سار میشی، به سر مسلمان فخر نکن. وقت لباس خوب داری به مسلمانی که فقیر است فخر نکن. وقت تعمیر بلند داری به همسایه فقیری که نان ندارد فخر نکن. چرا؟ شاید اون همسایه تو به نزد خدا از تو عزیزتر باشد. شاید اون عزیزی که شبلی تکه تکه به پایش است، پایایش هم کفیده است، تو موتر زیبایی داری، شاید به پیشگاه خدا اون از تو عزیزتر باشد. عزیزان من، بیاییم که مثل عمر زندگی کنیم. حضرت حافظ ابو نعیم اصفهانی می فرماید عمر آنقدر گریه می کرد و فی وجهه خطان اسودان، آنقدر گریه می کرد که در صورت عمر 2 خط پیدا شده بود سیاه، 2 خط سیاه به صورتش پیدا شده بود. آنقدر گریه می کرد که تمام روز به گریه بود، شبها به گریه بود. مرد از سرزمین شام می آید، وارد مدینه می شود، شب ناوقت شده است، می خواهد مشکل دارد به پیش امیر المؤمنین عمر برود. می گوید فعلا شب است، عمر خوابیده است، من امیر المؤمنین را اذیت نمی کنم، شب داخل مسجد النبی می خوابم، بعد از این که صبح شد می روم به آدرس حضرت عمر، مشکل خود را اونجا می گویم. داخل مسجد می شود، می خواهد که بخوابد. شب تاریک است، چراغ نبود در مسجد النبی، شب تاریک است، در گوشه مسجد خوابیده است که ناگاه آواز گریه‌ای به گوشش می رسد، آواز فریاد به گوشش می رسد، آواز ناله‌ای به گوشش می رسد، آواز زاری به گوشش می رسد. سر خود را بلند می کند، چون مسجد تاریک است، این طرف و طرف نگاه می کند، کس را نمی بیند. می بیند که آواز از گوشه مسجد است، حرکت می کند، می آید ببیند کدام مسلمان و جوان اینجا گریه می کند. همین که می نشیند به نزدیک این شخص نگاه می کند که عمر است، دستانش به طرف آسمان بلند است. برش میگه یا امیر المؤمنین، تو تمام روز در خدمت مسلمین هستی، تمام روز آزار و اذیت‌های بیخوابی میکشی، در شبها هم نمیخوابی. عمر رو میکند به این مرد، میگوید ای مرد،
تو چی میگویی؟ من که روزها در امور مسلمان ها مصروفم، شبها اگر به خدمت رب خود نباشم، به خدمت مولای خود نباشم، روز قیامت من چی جواب دارم؟ امروز چقدر ما شبها راحت میخوابیم. این عمر جان است که روزها در امور مسلمان ها قرار دارد، در امور مسلمان ها مصروف است، ولی شبها یاد الله نمیماند بخوابد. عمر شبها عمر را خواب نمیبرد. حضرت همسرش کلثوم دختر حضرت علی هست، یک زن حضرت عمر دختر حضرت علی هست. اون قصه می کند که شب از شبها عمر داخل شد داخل حجره خودش بعد از نماز خفتن. دیدم که حضرت عمر سر نماز استاده شد، بعد سوره یاسین را تلاوت می کرد. در یکی از آیه های سوره یاسین رسید که الله جل مجده میگه بسم الله الرحمن الرحیم وامتازوا اليوم ایها المجرمون. الله در این آیه میگوید روز قیامت صف مجرمان را از صف صالحان جدا میکنیم، صف فاسقان را از صف صالحان جدا میکنیم، صف بی‌نمازان را از صف نمازخوانان جدا میکنیم. ای جوانی که پدر و مادر خود را آزار میدهی، میدانی که الله چی میفرماید؟ وامتازوا الیوم ایها المجرمون. روز قیامت صف مجرمان را ما از صف صالحان جدا میکنیم، صف بی‌نمازان را از صف نمازخوانان جدا میکنیم. حال ما تو میدانیم که در کدام صف هستیم؟ ما تو میدانیم در کدام صف هستیم؟ نمیدانیم. برای چی اینقدر میخندیم؟ برای چی اینقدر مست هستیم در حالی که نمیدانیم در کدام صف قرار داریم؟ حضرت کلثوم میگوید عمر آنقدر گریه کرد، آنقدر گریه کرد تا مؤذن به نماز صبح اذان داد این آیه را تلاوت میکرد. بگو الله اکبر. عزیزان من به هر قدمتان بنازم، من بنازم به او جوانی که وقت اذان نمیشنود بیقرار میشود. من بنازم به او جوانی که پدر مادرش بعد از این میگوید پدر جان مادر جان من خطا کرده بودم، من تا این دم حق و حقوق تو را پامال کردم، بعد از این نمی کنم. پس بیاییم با پروردگار خود صلح کنیم، از خدای خود بخواهیم که یا رب روز قیامت ما را در کنار عمر قرار بده، ما را در کنار ابوبکر صدیق قرار بده رضی الله تعالی عنهما. پس عزیزان من عمر جوان بود. من گفتم 33 سال عمرش بود که مسلمان شده بود، 33 سال عمر داشت که مسلمان شده بود. سوره بقره 286 آیه داره. 12 سال حضرت عمر تفسیر سوره بقره را میخوان، 12 سال. چون سوره بقره سوره بسیار با برکت است، ولی امروز جوان بعضی از عزیزان در کشورهای همجوار ما مسافر هستند، به ما تماس میگیرن جناب مولانا صاحب ما 2 سوره از قرآن بلد هستیم، همین 2 سوره را همیشه در نماز بخوانیم. برشان میگم برادر شبا چی کار میکنیم؟ میگه لدو میزنیم مولوی صاحب. شبا چی کار میکنیم؟ میگه پابجی میزنیم مولوی صاحب. کیچه بازی و قطه بازی میکنیم. پس جوان عزیز چرا الله تا پرستش نمی کنی؟ چند ساعت خوابت برات حرام میشه، ولی روز قیامت الله جل مجده از اون چند ساعت من تو پرسان میکند. چرا در اون چند ساعت قرآن کلام الله را باز نمی کنی؟
و به چشمای خود نمیمالی. حضرت عمر رضی الله تعالی عنه صبح که میشد قرآن را میگرفت، اول به سینه خود میگذاشت، بعد به چشمای خود میمالید، میگویی کلام پروردگار من است. 12 سال تنها سوره بقره را تفسیر و ترجمه خوانده است برای اینکه کلام خدای خود را خوب بفهمد. ولی امروز جوان ساعت را مصروف قطعه‌بازی است. با زن میزنه مولای صاحب ما قطعه‌بازی میکنیم، سر قمار نیستن. برادر گل من، برادر عزیز من، به جای قطعه برو چند سوره قرآن حفظ بکن که داخل قبر به درد تو میخورد، قبر تو را پر نور میکند، روز قیامت تو را با آبرو میکند. از قطعه چی ساخته است؟ اونهایی که 40,000 خواندن کردن. لتا منگشکر میگه چی میگه؟ لتا منگشکر همین هفته‌ای که جاری بود در هندوستان درگذشت، مرد، 92 سال سن داشت. در کتاب گینس هم ثبت شده بود 40,000 خواندن یا 50,000 آهنگ خوانده است. 50,000 آهنگ خوانده است. افسوس میخورم به خدا من به حال جوان مسلمان، به حال جوان افغان در کمند لتا منگیش مشرک و کافره که الان در آتش جهنم است. در کمندش جوان مسلمان نوشته کرده الله جنت برین نصیبت بگرداند. در کمند لتا منگشکر مشرک و کافر که الان به آتش جهنم است، جوان مسلمان در کمندش نوشته کرده که جنت نصیبت خدا بگرداند. آیا لتا منگشکر به جنت میرود یا به جهنم؟ یک کس در دنیا شک دارد که الله جل مجده مشرک را نمی بخشد؟ کس شک ندارد الله مشرک را نمی بخشد ولو چقدر خدمت کرده باشد. خدمت مشرک هر اندازه باشد به اندازه ابو طالب نیست. ابو طالب تمام عمر خود را وقف خدمت رسول خدا کرد، وقف رسول خدا صلی الله علیه و سلم و وقف دین اسلام کرد ولی اسلام نیاورد. رسول خدا صلی الله علیه و سلم می فرماید کاکای من در داخل جهنم است، 2 کفشش از آتش است، مغز سرش می جوشد. کاکای من 2 کفش از آتش دارد، مغز سرش می جوشد. هر چقدر من و تو عزیز شویم از ابراهیم خلیل عزیز نمی شویم. امام الموحدین است ولی پدرش روز قیامت به جهنم انداخته می شود چون پدرش مشرک بود. فرزندش امام الموحدین لتا منگشکر، جوان مسلمان خواب افغانستان، جوان مسلمان بیخبر از دین افغانستان، در پایینش نوشته کرده که جنت برین خدا نصیبت بگردانه. قضاوت به دست خود شما. چرا امروز جوان اینقدر از دین غافل مانده؟ چرا امروز جوان از دین اینقدر به دور مانده؟ امروز لتا منگشکر به اون نامش، به اون شهرتش که 2 روز تمام هندوستان عزاداری اعلان کردن، تمام هندوستان، ولی الان به آتش جهنم است. بدترین مخلوقات خدا اونقدر خار و ذلیل نیست که خدا لتا منگشکر را خار و ذلیل کرده است. پس عزیز من، چیزی که به درد من تو میخورد، چیزی که من تو را نجات میدهد، اون آهنگ خداست که اسمش از قرآن. چه زمزمه دارد، چه ترنم دارد، چه زیبا است. عمر میخواند طه ما انزلنا عليك القرآن لتشقى إلا تذكرة لمن يخشى تنزيلا ممن خلق الأرض والسماوات العلى. چه یک ترنم زیبایی دارد این کلام خدا. پس بیاییم عزیزان من این قصه ها را برای این نمی کنم که اینجا فکاهی بگویم. این قصه ها را برای این می کنم تا پند و عبرت بگیرد مسلمان. من این قصه ها را در اینجا می کنم
تا مسلمان از قصه من حصه بگیرد، تا جوان خود را آماده بکند مثل عمر بگرداند، تا جوان مثل عمر از خدا بترسد، تا جوان مثل عمر شجاع شود، تا جوان مثل عمر شجاعت داشته باشد و غیرت داشته باشد. آنقدر مرتبه و مقام عمر بلند می شود. عمر که 2 خرما را می گرفت می گفت خدای است، نعوذ بالله، 2 خرما را پرستش می کرد. وقتی در سفر می رفت گرسنه می شد، باز خدای خود را می خوردن. عزیز من، تو نگو گذشته خوب ندارم. گذشته تو هرچی هست باشد. گذشته من قمارباز بودم، گذشته من شرابی بودم، گذشته من زناکار بودم، من الان محبوب خدا نمی شدم. قطعا این سخن را به زبان نیاور. نگو 70 سال سن من به گناه تیر شده، آل دی چند سالی که من عبادت بکنم کجا را میگیره. هرگز این گپ نزن. در یک روز محبوب خدا میشه. بگو الله اکبر. عمر بت پرستش میکرد. عمر نگفت که من گذشته خراب دارم، حال نمیشه. گذشته من دشمنی با رسول خدا بود، گذشته من سنت رسول خدا را من پابند نبودم، گذشته نداشتم فرض الله را میشکستاندم. بعد از این که عمر مسلمان میشود، بعد از این که توبه میکند از شرک و کفر، عمر به کجا میرسد که رسول خدا اعلان میکند، میگه لو کان بعدی نبیا لکان عمر ابن الخطاب. اگر بعد از من پیامبر در روی زمین می آمد، قطعا اون پیامبر عمر می بود. پس ناراحت نباش جوان من، عزیزی که گناه کردی، اصلا ناراحت نباش، ناامید نشو. من خود ثابت دارم سر این که ناامیدی کفر است. فقط امید به الله داشته باش. عمر به جای می رسد، جوان مثل عمر باش. رسول خدا فرمود والذی نفسی بیده، قسم به آن ذات که نفس من محمد صلی الله علیه و سلم به ید بلا کیف اوست. ای عمر، سبحان الله، عمر جان به کجا می رسد؟ رسول خدا سوگن یاد می کند، میگه یا عمر ما لقیک الشیطان قط سالکا فجا الا سلک فجا غیر فجک. ای عمر، در کدام کوچه ای که تو داخل می شوی، شیطان به اون کوچه داخل نمی شود. ای عمر، شیطان آنقدر از تو می ترسد، در کوچه ای که تو داخل می شوی شیطان جرأت ندارد به اون کوچه داخل شود. در حالی که عمر 33 سالش به شرک و کفر گذشته است، ولی الحمدلله 33 سال موتو به اسلام گذشته است. بگو یک بار الحمدلله. از مادر تولد شدیم مسلمان. خیلی پس جای ناامیدی هست؟ نه خیر. هیچ کس حق ندارد به خودش یا به دیگری بگوید که الله ما را نمیبخشد. هیچ کس حق ندارد که من گذشته خرابی داشتم الان دعوتگر نمیشوم. هیچ کس حق ندارد به کسی که توبه کرده برای او بگوید تا دیروز تو چی کاره بودی آل آمدی خود شیخ میگیری به من. بدترین انسان اینمی انسان است. رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمود هیچ گناهی بزرگتر از گناهی نیست که مسلمان توبه کرده الان آمده خوب شده، دعوتگر شده و صالح شده، مرد دیگری از جای خود بلند شود به اون بگوید تو تا دیروز چی بودی آل آمدی شیخ شدی. گذشته را بگذار، الان میخواهد عمر شود. الان میخواهد عمر شود. الان توبه کرده میخواهد الله خود را خوشحال بسازد و راضی بسازد. رسول خدا فرمود صلی الله علیه و سلم عمر جان آنقدر شیطان از تو میترسد در کوچه‌ای که تو داخل میشی و کوچه شیطان داخل نمیشه. رسول الله صلی الله علیه و سلم همین حدیث را میگویم و دعا میکنم. رسول معظم اسلام صلی الله علیه و سلم به حضرت عمر میگوید عمر جان چقدر مرا دوست داری؟
حضرت عمر میگوید یا رسول الله از کل زندگی خود بیشتر تو را دوست دارم، اما به جان خود در شکم. آیا از جان خود هم بیشتر شما را دوست دارم یا نه؟ در این در شکم. ولی دیگر از کل زندگی و سرمایه و کل اولاد و زن از همه شما را بیشتر دوست دارم، ولی در نفس خود در شکم که آیا از جان خود هم شما را بیشتر دوست دارم یا ندارم. رسول خدا میفرماید عمر ایمانت هنوز کامل نیست، مرا باید از جانت بیشتر دوست داشته باشی. جوان عزیزم، پدر بزرگوار، مادر گرامی، رسول خدا از جان من و تو باید به من و تو عزیزتر باشد. شما بونهای ببینین، بونهای تماشا بکنین که به خاطر دین رسول الله جان دادن، خون دادن، شهید شدن، ولی من و تو آرزوی یک ساعته خود را قربان رضای خدا کردن نمیتوانیم. من و تو آرزو و تمنای زن خود را فدای آرزوی خدا کردن نمیتوانیم. چگونه باز جوان میگه و تماس میگیره که جناب مولانا من میخواهم عروسی اسلامی داشته باشم اما زنم نمیخواهد. حضرت رسول خدا صلی الله علیه و سلم به عمر گفت هنوز ایمانت کامل نشده. حضرت عمر گفت یا رسول الله الان شما را از جان خود بیشتر دوست دارم، از جان خود بیشتر دوست دارم. رسول خدا فرمود الان ای عمر ایمانت کامل شد. فقط این را میگویم که عمر در وقت نماز ظهر یا عصر داخل محراب استاده بود. مرد به نام ابو لؤلؤ مجوسی هست، کافر هست. در صف اول آمد، در صف مسلمان ها استاد شد. حضرت عمر در صف است. 10 سال و 6 ماه و 9 روز خلافت حضرت عمر شد. در صف استاد است. همین که تکبیر گفته شد حضرت عمر الله اکبر گفت. امام است دیگه. این بدبخت تاریخ، این بیشرف، این جهنمی از صف خود را جدا کرد. کارده که 2 تا سر داشت، 2 تا سر داشت، این را با زهر آلوده کرده بود. از پشت سر به حضرت عمر به محبوب ما حمله کرد و یک خنجر به پشت کتف عمر به شانه عمر فرو برد. عزیز من نگو که علما شهید می شوند. چرا؟ چون سنت همین است. عمر شهید شده است برای این دین، عثمان شهید شده به خاطر این دین، علی شهید شده به خاطر این دین. آرزوی هر عالم امین است که خدای شهادت در راه خودت نصیب من بگردان. کی نمی میرد؟ هیچ کس پیش از مرگ خود نمی میرد، همه به مرگ خود می میرن. ولی دعا کن. من دعای امین است که یا الله مرا شهید در راه خودت بگردان، مرا شهید در دین خودت بگردان. از پشت سر به عمر حمله میکنن، به شانه عمر به اون خنجر میزنن. حضرت عمر هنوز دستای خود را باز نکرده و پیشگاه الله استاده است. خنجر دیگر میزنن، 6 تا خنجر به عمر میزنن تا عمر به زمین میافتد. اون وقت حضرت عمر هنوز به زمین افتاده است، کسی از جای خود تکان نمیخورد. عبدالرحمن ابن عوف پیش می شود. نماز تمام شود. نماز چقدر مهم است، نماز چقدر عزیز است، نماز چقدر قیمت دارد. عمر 6 خنجر خورده به زمین افتاده است ولی کسی دست به عمر نمی زند. نزدیک می شود. عبدالرحمن ابن عوف در محراب استاده می شود تا نماز تمام شود. این ابو لولو می خواهد از صف بیرون شود ولی صف اصحاب پیامبر مانند ستونهای آهنی بود. بسیار صف محکمی می گرفتند. 13 نفر دیگر را به خنجر می زند تا از صفها بیرون شود. 7 نفر دیگر هم به جنت فرستاده می شود. 7 نفر دیگر شهید می شود تا ابو لولو به دروازه مسجد می رسد. اون وقت نماز مسلمان ها تمام می شود. ابو لولو را می گیرن، همون جا به جهنم می فرسته میشن. عمر را می برن به خانه. حضرت عمر را به خانه انتقال می دهن. وقتی به عمر شیر می دهن، تشنه شده عمر
فدای تو شم ای عمر، ای کاش که امروز می بودی تو. حضرت عمر تشنه شده، وقت شیر را برای حضرت عمر میدهند، شیر را حضرت عمر بالا میکند، از جایی که زخم خورده شیر از اونجا بیرون میشود. همه ناامید میشوند که دیگر عمر زنده نمیماند. عمر میگوید پیش از این که بمیرم یک پیام دارم. میگوید بفرمایید یا امیرالمؤمنین پیام تو چی است؟ میگوید برویم به حضرت عایشه سلام برسانیم، به مادرمان سلام برسانیم، پیش عایشه برویم، با عایشه نگوییم که امیرالمؤمنین گفته است، با عایشه بگوییم که عمر گفته است، چون الان دیگر من امیرالمؤمنین نیستم. چی بگوییم؟ ای عمر جان چی میخواهی؟ با عایشه چی پیام برسانه؟ ای عمر با عایشه چی پیام برسانیم؟ میگه بریم به حضرت عایشه رضی الله عنها بگوییم که امو جایی را حضرت عایشه یک جایی که در کنار محبوب ما رسول الله صلی الله علیه و سلم برای خود نگاه کرده بود که وقت عایشه مرد ای را در کنار محبوبش دفن بکنه. میگه بریم با حضرت عایشه بگوییم که ای مادر اگر اجازه بدی عمر در کنار رسول الله دفن شود چی می شود؟ من در زندگی در کنار رسول الله بودم، دوست دارم بعد از مرگم در کنار محبوب خود باشم. حضرت عایشه میگوید گرچه من اینجا را دوست دارم از جان خود بیشتر، ولی من این را برای عمر ایثار میکنم، این را برای عمر میدهم. بعد حضرت عمر مبارک شهید می شود، جسد مبارکش را میبرند در کنار محبوب ما رسول الله صلی الله علیه و سلم دفن میکنند. پس عزیز من درسی که از این داستان گرفتیم، درسی که از این زندگی عمر گرفتیم این است که باید ما شجاع باشیم به خاطر دعوت دین خدا، ما باید حقگو باشیم مثل عمر، ما باید ناترس باشیم برای بیان حق مثل عمر. دوستان نهایت گرامی، سروران عزیز، بزرگواران، جوانان و نوجوانان ارزشمند، خواهران و مادرانی که وسیلتاً همیشه آواز مرا میشنوند، السلام علیکم و رحمت الله تعالی و برکاته. چقدر نیکبخت هستیم همه ما. امروز چه روزی هست؟ با آواز بلند میشنوم. روز کدام روز است؟ جمعه هست. ما در روز جمعه، ما هم ماه خدا، شهر الله میگن، ماه رمضان را شهر الله، ماه خدا، در کجا قرار داریم؟ خانه الله، در سفره رحمت پروردگار عالم. ای خدا، هر چی که غیر از یاد خودت و ذکر خودت هست در این لحظات و دقایق از سینه ما بیرون بگردان. یا الله، ما با قلب مملو از امید به رحمتت به در تو آمده ایم. خدایا ما را غریق رحمت خویش بگردان. دوستان من، هستن مسلمینی که خفه هستند که چرا رمضان آمد، هستن مسلمینی که ناراحت شدن، غمگین هستند، سر و صداهای زیادی میکنن که قبل از رمضان نداشتن، بد اخلاقی ها میکنن که قبل از رمضان نبود، هم در میان مردان و هم در میان زنان. اما بیخبر از این هستند که ماه مبارک رمضان مهمان است به نزد امت محمد صلی الله علیه و سلم و ما مهمان خدا هستیم. شما فکر بکنین اگر یک مهمان بیاید در خانه ما که ما میزبان باشیم، وقت مهمان بیاید
پیشانی ما چین خورده باشد، ابروهای ما گرفته باشد، ناراحت و غمگین به نظر بیاییم، آیا مهمان خوشحال می شود از آمدن یا ناراحت؟ ناراحت می شود. وقتی مهمان می رود غمگین می رود یا شاد می رود؟ غمگین می رود. نشود که خدای ناکرده ماه مبارک رمضان دوباره برگردد غمگین باشد از امت محمد صلی الله علیه و سلم. و ما هم مهمان خدا هستیم. وقتی مهمان هم ناراحت شد، صاحب خانه هم ناراحت می شود. ما در خانه الله هستیم. اگر ما ناراحت بودیم، غمگین بودیم، رب العزت والجلال را غمگین می کنیم. الله جل مجدوه این ماه با برکت، ماه که فضل پروردگار، نعمتهای پروردگار، رحمت پروردگار یکسان بر سر امت محمد صلی الله علیه و سلم در حال ریختن هستند. و همین لحظه، الله اکبر، در همین لحظه فرشتگان خدا این مجلس ما را احاطه کرده. در همین لحظه فرشتگان پروردگار عالم مجلس ما را احاطه کرده و در همین لحظه پخش مستقیم حضرت حق سبحانه و تعالی از فراز آسمان ها مجلس را تماشا می کنند. چه کسان جمع شدند؟ امت محمد صلی الله علیه و سلم از راههای بسیار دور تشنه هستند، گرسنه هستند، دکان را بسته کردند، قدم زدن، تکلیف شدن. برای چه آمدن؟ برای این آمدن تا الله را راضی بگردانند. بگوین الله اکبر. سروران من، امروز روز استثنایی است. امروز روزی هست که باید دلها نرم شود. امروز روزی است که باید چشمها اشک بریزاند. امروز روز معذرت خواهی است. روزی است که امت محمد صلی الله علیه و سلم باید معذرت خواهی بکند از الله در 11 ماه تقصیرات و گناهان و لغزش ها و خطاهایی که از پیششان سر زدن. کل ما یک کتابچه داریم، کتابچه‌ای به نام گناه. از من شروع، هیچ فرد استثناء نیست. این کتابچه را پر کردیم از گناه و این کتابچه را آوردیم به درگاه حضرت حق سبحانه و تعالی. امروز الله جل مجدوه را یک خواهش داریم که پروردگارا در اخیر این کتاب ما یک جمله بنویس. پروردگارا ما در خانه رحمت تو آمده ایم، یک جمله در آخر کتاب ما بنویس که ای بندگان من همه ایتان را بخشیدم. ما به همین امید خانه الله آمدیم و امروز و این ماه دعا هست. ماه دعا هست. من به همین مناسبت که امروز یا این ماه دعاست، عنوان صحبت را هم تهیه کردم، فضیلت دعا و نیاز مسلمان در دعا. فضیلت دعا و نیاز مسلمان در دعا که ما چه اندازه نیاز داریم به دعا و چه وقت مبارکی را گیر کردیم که الله ما را بیدار گردانید و الله جل مجدوه الهام را به قلب من هم کرد که من عنوان را تهیه کنم به نام فضیلت دعا و نیاز مسلمان در دعا، خصوصا در شرایط جاری در کشور که ما چقدر نیاز به دعا داریم. سروران من، رسول پاک صلی الله علیه و سلم فرمود هر وقتی که اسم شریفش گرفته میشه یک بار بگوین صلی الله علیه و سلم که رحمت اضافه تر بر سر مجلس ما ببارد. رسول معظم اسلام صلی الله علیه و سلم فرمود الدعا هو العباده. ای امت من، دعا خودش عبادت هست. به یک کلمه خلاصه کرد الدعا هو العباده. ای امتان من، دعا خودش عبادت هست. و در حدیث دیگر می آید رسول معظم اسلام صلی الله علیه و سلم فرمود چه الله جانانه داریم، چه الله مهربانه داریم، چه الله کریمی داریم، چه الله نازنینی داریم، چه الله غفار داریم، چه الله رحمان داریم. وقتی ما از انسانها در دنیا طلب کنیم خفه می شوند. اگر بار بار یک انسان از پدر خود چیزی طلب بکند خفه می شود. هیچ کس دوست ندارد مردم از او طلب بکنند، چون همه چیز
که در زندگی و سرمایه یک کسی هست، ما حریص هستیم که او اضافه تر شود، نمیخواهیم به دیگران بدهیم. اگر بار از من سوال کنین من خفه میشوم. اگر بار یک انسان از من سوال بکند شاید من عصبانی شم. و اگر بار همسر ما از ما چیزی طلب بکند ما ناراحت میشویم. بیاییم این حدیث پیامبر بزرگوار ما صلی الله علیه و سلم را بشنویم و این جایگاه خود را ببینیم و این پروردگار با عظمت و مهربان خود را ببینیم. الله اکبر. رسول الله صلی الله علیه و سلم فرمود من لم یسأل الله یغضب علیه. کسی که از خدا طلب نمی کند، کسی که دست به سوی پروردگار دراز نمی کند، کسی که در نیمه های شب که همه خوابند او مرغهای هوا را بیقرار نمی کند با دعاهای خودش، در گوشه های روز دعا نمی کند، در جمعه ها دعا نمی کند، در رمضان دعا نمی کند. من لم یسأل الله یغضب علیه. کسی که از خدا طلب نمی کند خدا غضب می شود. بگوین الله اکبر. کسی که از خدا نمی خواهد خدا غضب می شود. چقدری که تو بخواهی همان اندازه الله جل مجده خوشحال می شود. تکبیر. الدعا صلاح المؤمن. دعا صلاح مسلمان است. مصیبت ها دو نوع هستند. مصیبت ها دو نوع هستند. بعضی مصیبت ها در زندگی تو پیدا می شود که تو از مصیبت قوی تر هستی، از اون دردی که به تو آمده قوی تر هستی، تحملت بیشتر است. حالا وقت در جامعه می بینیم بعضی انسان ها تحملشون کم است، یک کلام برشون اضافگی می کنن ناراحت می شود. بعضی ها چنان صدر سینه دارن، چنان سعی صدر دارن که هزارها سخن مردم را گوش می کنن، تحمل می کنن. پس انسان ها متفاوت هستند. مصیبت ها، رنج ها، درد ها، فقر، بیچارگی وقتی به زندگی بعض از انسان ها می آید، اون انسان ها قوی هستند، از درون قوی هستند، از درون ارتباط با پروردگارشان دارند. و بعض از انسان ها از مصیبتشان ضعیفتر هستند. وقتی مصیبت در زندگی انسان می آید، انسان هایی که ضعیف هستند به فغان می آیند، انسان هایی که ضعیف هستند به شکایت زبان باز می کنند. اونها ضعیف هستند. ولی دعا نیروی هست که انسان ضعیف را در برابر مصیبت ها، رنج ها، درد ها تحمل بیشتر نصیب میگرداند. علما میفرمایند دعا و مصیبت و رنج هر دوشون در مناظره است، هر دوشون در مجادله است، در جنگ و جدال هستند. آنقدر مبارزه میکنند تو هرچه بیشتر دعا کنی همون اندازه مشکلت را حل میکنی و مشکلت را ضعیف میگردانی. امروز ما متاسفانه دعا از زندگی مسلمان رفته. یک واقعیت را باید گفت، آنقدر ما مصروف دنیا شدیم، آنقدر ما مصروف زرق و برق و رنگ دنیا شدیم که فرصت 10 دقیقه‌ای برای دعا نداریم. شاید در روز جمعه 10 دقیقه یا 15 دقیقه امرای امام دعا بکنیم، یعنی در خلوتی که 15 دقیقه دستت بلند بوده و قطرات اشک جاری بوده، کی بوده؟ چرا ما از پروردگار عالم شکایت میکنیم؟ از پروردگار عالم شکایت میکنیم که خدا قبول نکرد، خدا نداد. من یک آیه را میخونم، جز دیگه شما بگویید، انشالله بلد هستین. ادعونی استجب لکم. می شود که مسلمان بگوید من دعا کردم قبول نشد؟ الله چی میفرماید؟ ادعونی استجب لکم. ای بندگان من شما دعا کنین من قبول میکنم. بگوین الله اکبر. شما دعا کنین من قبول میکنم. خواه دعا کردیم، سوال جناب مولانا ما دعا کردیم قبول نشد. جواب عزیز من، این آیه را ببین که الله چی فرموده. ادعونی، دعا کنین. دعا چی را میگه؟ دعا طلب خیر از الله. تو که دعا کردی فلان کار ما را آسان بگردان، آیا دانستی که کار خیر بود یا شر به تو؟ میدانیم ما؟ نمیدانیم. چون الله جل مجدود خیرخواه بنده است.
کی بنده را به هلاکت میاندازد؟ الله فرمود ادعونی، طلب خیر از من بکنین. خدا میداند چی چیز خیر است چی چیز شر است. او چیزی را که برات نداد اگر پرده پس شود و ببینید که چرا نداد، شاید تشکر از خدا بکنید. عزیز من، گاهی وقت شیرینی ها در داخل تلخی هاست، گاهی وقت شیرینی داخل تلخی هاست. حالا وقتی یک موتر میآید در کنار جاده تصادم میکند با همون نردبانی که در کنار جاده چیده شده در کنار سرک ها تصادم میکند، خفه میشود پمپر موتر ما خراب شد. وقتی پایین میشود او طرف میبینه که یک دره است، یک دره است. اگر همین جا تصادم نمیکرد کجا میرفت؟ داخل دره خود میکرد. گاهی وقت شیرینی ها داخل تلخی هاست که ما نمیدانیم. بسیار چیزهایی که از خدا خواستیم خدا به ما نداد، چون ما نمیدانیم که در خیر ما نیست. و عسى ان تکرهوا شیئا و هو خیر لكم. بسیار وقت شما چیزهایی را خوب میپندارین، الله میفرماید که نمیدانین پشت پرده چی گپ است. پشت پرده چی گپ است از او خبر ندارین. طرف رفته به خواستگاری دختر برش نداده، آنقدر ناراحت است، آنقدر از خدا شکایت میکند، نه به سخن عالم خوشش میاد، نه نماز میخونه، میگه من رفتم پیش خدا به همه داد به من نداد. اما وقتی یک سال میگذرد میبیند که دختر به مرض سرطان گرفتار است، به مرض سرطان گرفتار است، به یک مرض دیگر گرفتار است. ببین ما نمیدانیم که پشت پرده چی میگذرد. ادعونی، الله فرمود دعا بکنین اجابت میکنم، وعده داده. یک مشکل همین است که ادعونی گفته، چیزی که خیر است ما نمیدانیم و چیزی که طلب کردیم شاید در خیر ما نبوده، به خاطر می الله بر ما نداده. دوم ادعونی، الله فرموده دعا بکنین بخواهین از من. امروز مسلمان هم از خدا میخواه هم از غیر خدا. چی میگه؟ میگه رفتم به هندوستان، اگر فلانی دکتر نمی بود این مرض من جور نمیشد. میگن نمیگن با آواز بلند میشم؟ میروند میگه اگر فلانی دکتر نمی بود، اگر به دکتر نمی بردیم قطعا میمرد، اگر پیش مولا نمی بردیم فلانی مولا اگر نمی بود دیگه مرض ما جور نمیشد. ببینید هم از خدا خواستم از غیر خدا. الله فرمود ادعونی، ای بندگان من ادعونی، اخلاص داشته باشین، فقط از من بخواهید. او از سمیع شنوا، او از بینا، او از مشکل روا، او از مشکل برا، حل مشکلات را او میکنه، نیازها را او برطرف میکنه. هیچ کس در عالم بدون پروردگار عالم نمیتواند مشکل یک مسلمان را حل بکند. وقتی این باور به قلب مسلمان پیدا شد که فقط الله است که قادر مطلق است، هر مشکلی که من دارم او را برطرف میگرداند، الله او را برطرف میکنه. شرط دعا عزیز من یک شمی است. وقتی ما دعا میکنیم به همین یقین و باور دعا کنیم که فقط خداست حل میکند، فقط خداست شفا میدهد، فقط خداست پسر میدهد. آیا بیاین در زندگی حضرت ابراهیم خلیل، ابراهیم خلیل پیش دکتر نمیره که چون من سن 85 ساله شده بچه ندارم؟ نه، امیدانه که دکتر چیزی کرده نمیتواند، مولا چیزی کرده نمیتواند، و فقط یک ذات است که وقت بخواهی میشنود، در تاریکی شب در روز روشن میشنود. چی میگه حضرت ابراهیم خلیل؟ ربی هب لی من الصالحین، پروردگارا از تو میخواهم یک فرزند صالح نصیب بگردان. ای تکبیر! یک فرزند صالح نصیب بگردان. الله چی میگه؟ فبشرناه بغلام حلیم. وقتی ابراهیم میگه خدایا، چون ابراهیم میداند که فقط او از عطا میکند، پروردگار یک فرزند نیک نصیب بگردان به من. الله دنبال دعای حضرت ابراهیم خلیل چی میگه؟ فبشرناه بغلام حلیم. بچه‌ای را که از خدا خواستی عمر جور میشواست، بچه‌ای که از خدا خواستی ابوبکر جور میشه، بچه‌ای که از خدا خواستی حسین جور میشه، حسن جور میشه، علی جور میشه. فبشرناه بغلام حلیم. الله فرمود ما بشارت دادیم، مژده دادیم ابراهیم خلیل را با یک پسر که بسیار حلیم و بردبار است، که در 13 سالگی وقتی میبرن حضرت ابراهیم به پسرش میگه پسرم من در خواب دیدم که تو را ذبح میکنم، قربانی میکنم، تو چی نظر داری؟ تو چی میگی؟ اینی ارا فی المنام انی اضحک. پسر 13 ساله ولی با پروردگارش ارتباط داره.
برای تکبیر. پسر 13 ساله چی خوب خدای خود را میشناسه، پدر 13 ساله پسر 13 ساله چقدر خوب میشناسه که پدرش نبی هست، پیامبر است، خوابش هم وحی الهی است. چی میگه؟ إني أرى في المنام أني أذبحك فانظر ماذا ترى قال يا أبت افعل ما تؤمر ستجدني إن شاء الله من الصابرين. چه میگه پدر جان؟ آن شیئی که در خواب دیدی عملی بکن، مرا ذبح بکن برای پروردگارم. نعره تکبیر! ببین عزیز من، ابراهیم خلیل میدانست که فقط الله هست که میدهد. امروز ما فقیر هستیم، دست به آمریکا دراز کردیم. وقتی ما دنبال صلح میرویم دست به روسیه و آمریکا دراز میکنیم. از کلانای ما گرفته تا پایینها به می عقیده هستند که اگر آمریکا برای از این کشور دیگه ما روز خوش نمیبینیم. هست یا نیست؟ با آواز بلند میشه. عزیز من، فقط الله هست که مشکل را حل میکنه، کسی دیگر نیست. ما دعا را ترک کردیم، ما این تیر معنوی را ترک کردیم که مستقیما هدف را نشانه میگیره و در قلب هدف میخوره که اون دعا هست. الدعا صلاح المؤمن و عماد الدین. رسول خدا فرمود عماد دین است، ستون دین است دعا. وقتی مسلمان دعا میکند نیازمندی خود را اعلان میکند و الله او طرف گفته الله الصمد، خدا بی نیاز است. این طرف بنده میگه خدایا من نیازمند. وقتی نیازمند میرود به در بی نیاز، الله جل مجدوه از خزانه های غیب خودت هر چی که بخواهد این بنده برش عطا میکند. حضرت زکریا پسر ندارد، 90 سال سنش شده، پیر شده، پیر. چه میگن؟ اذ نادى ربه نداء خفيا قال رب إني وهن العظم مني واشتعل الرأس شيبا ولم أكن بدعائك رب شقيا. پروردگارا من زکریا پیر شدم، استخوان‌های من سست شده، سر و صورت مرا برف پیری فرا گرفته، ریش مبارکم سفید شده بود، موی مبارکم سفید شده بود، پیر شده بود. اما چی میگه داخل؟ ولم اکن بدعائک رب شقیا. پروردگار از دعا ناامید نیستم. از دعا ناامید نیستم. ای جوان پوهنتونی که یک بار رفتی امتحان دادی نتیجه نگرفتی، ای برادری که فقر دامنت ایلا نمیکنه، ای برادری که ولد نداری، فرزند خانه‌ات نشده، ای برادری که زن نداری، ای برادری که حویلی نداری، ای برادری که به پدر بد اخلاق دچار شدی، ای برادری که خواهرت سخنت را گوش نمیکنه، این آیه را بار بار بخوان و دستان خود را بلند کن. ولم اکن بدعائک رب شقیا. خدایا دست از طلب بر نمیدارم تا کام من برآید. خدایا تا ندهی دست را از دامن تو کنده نمی کنم. باور بکنین عزیزان من، ما مشکل داریم، ما ناآشنا شدیم، ما از خدا دور شدیم، ما خود را به غربت انداختیم، ما خود را با ناشناسی زدیم، با ناآگاهی زدیم، به هر در رفتیم. باور بکنین اگر به در الله بیا، ای بنده گریز خود را به ما اله کن، با حضرت ما دوستی یک دله کن، یک شب به سر سوز به درگاه ما بیا، گر حاجت تو نشد روا آنگاه گله کن. چرا ای بنده عاصی در این درگاه نمیایی؟ چرا وقتی پریشانی به سوی ما نمیایی؟ منم غفور، منم غفار، منم عالم، منم ستار. چرا در مشکل هر کار به سوی ما نمیایی؟ چرا در مشکل هر کار به سوی ما نمیایی؟ کی رفتیم که خدا نداد؟ کی پیرمرد ما رفت؟ کی رفتیم کل ما دست جمعی به در پروردگار عالم که خدا بس از این ملت تباه شد، خدایا بس است، به این ملت رمق باقی نمانده، پروردگارا بس است، با ما صلح بیاور. کی رفتیم که خدا نداد؟
کی رفتیم که خدایا به ما حاکمان مؤمن، مسلمان، متدین، دین دوست، خداپرست نصیب بگردان. کی رفتیم که خدایا فرزند ما ناخلف شده، خدای این را صالح بگردان. کی رفتیم که خدایا دختر ما به حجاب از خدایا حجاب برش نصیب بگردان. چرا از خدا گله میکنیم؟ چرا از خدا گله میکنیم؟ بارها و بارها به هر در رفتیم. در آخر خط خدا قرار دارد 10 دکتر، 15 دکتر. وقت همه درها بر روی ما بسته شد، اون تعویض نویس، اون کفشناس، اون رمال، اون بخشی، اون حاضراچی، پیش فلان برو، مرغ سیاه بیار، گوسفند سفید ببر. وقت آخر از همه جا ناامید شدیم، در آخر خط چه میگیم؟ خدایا یک رحم خوب کن. چقدر ما با به انصاف هستیم. اگر الله در اول خط می بود، اگر امون اولین مرحله‌ای که بلا به سوی تو آمد، تو به سوی پروردگارت می رفتی، بدون شک الله جل مجده او را برآورده می‌گردانید. ما نخواستیم از خدا. حضرت نوح پیامبر خداست، می‌بیند که دشمنان اسلام از 4 طرف محاصره‌اش کردند. هر چی کرد سخن حضرت نوح را گوش نکردند. شب دعوت کرد، روز دعوت کرد. وقتی به سخنرانی شروع میکرد، دستای خود به گوش خود داخل میکردند که سخن حضرت نوح را نشنوند. لباس خود به سر خود میگرفتند که سخن حضرت نوح را نشنوند. این دشمنان آنقدر آزار دادند 950 سال حضرت نوح را. حضرت نوح وقتی دید که نمیشود، حالا دیگر از این صلاح قوی، صلاح انبیا در طول تاریخ بشریت دعا بوده. هیچ نبی بالاتر صلاح از دعا نداشته. وقتی حضرت موسی دید که فرعون گردن کلفت و قلدر است، نمی شود، از خدا خواست خدایا فرعون نابود بگردان. الله جل مجده فرعون نابود گردانید. حضرت نوح علی نبینا علیهم السلام. دوستان من خیلی تلاش کنید تکبیر کمتر گفته شود چون عزیزا مطلب را بگیرن. بنابراین حضرت نوح وقتی دید قوم نمی شود، اینجا دیگه از این صلاح معنوی کار میگیره. و قال رب لا تذر على الارض من الكافرین دیارا. الله اکبر. پروردگارا یک خانه کافر در روی زمین باقی نمان. خدایا یک خانه کافر در روی زمین باقی نگذار، یک فرد کافر را در روی زمین نمان. الله جل مجده به حضرت نوح گفت دعایت قبول شد. ای نوح دعایت قبول کردم. الله جل مجده یک خانه کافر در روی زمین باقی نمان، همه را نابود گردانید. برای تکبیر. ما دشمن داریم. یهود دشمن ما، نصارا دشمن ما، شیطان دشمن ما، نفس دشمن ما، دنیا دشمن ما، رفیق ناخلف و بیدین دشمن ما. همه اینها دشمن هستند. از خدا کمک طلب بکن. پروردگار این شیطان مردود را از من دور بگردان. بسیار عزیزا به من میگن جناب مولانا وقت سر نماز استاد میشه پر از وسواس است. کل نماز ما مثل ماشین حساب میکنیم. اصلا نمیفهمیم در رکعت اول چی خواندیم، در رکعت دوم. کی ما را به وسواس میاندازه؟ شیطان. کلانترین دشمن ما کی هست؟ شیطان. وقتی که شیطان هست دشمن ما، مثل که حضرت نوح دعا کرد خدایا دشمنت را نابود بگردان و دشمن ما را نابود بگردان. الله دعای نوح را قبول کرد. از شما یک سوال دارم، خدای نوح عیناً خدای ما هست یا نیست؟ شکی وجود ندارد. پروردگار حضرت نوح پروردگار ماست. همون وقتی که دعای حضرت نوح را شنید کار نشده، خدا هنوزم میشنوه. او کور نیست، هنوزم میبینه. او ضعیف نشده، هنوزم تواناست. ضعیفترین مخلوقش به نام کرونا روان که کل دنیا را به زانو در آورد. چه رقم خود را به معرفی بگیره. همیشه همین قدر مانده که از آسمان یک صدا بزنه که بندگان من هستم. پروردگار ضعیف نشده، تواناست. ما ضعیف شدیم، ما را گم کردیم، ما مسیر را غلط گرفتیم، ما آدرس را غلط گرفتیم. اگر به آدرس پروردگار عالم برویم، اگر شما بخواین به گوشی من زنگ بزنین، نمبر برادر من دایر بکنین، گوشی من بالا میشه؟ گوشی من زنگ میخوره؟ نه. اگر میخوایی نمبر خدا تماس بگیری، باید نمبر خود پروردگار را دایر بکنی و الا تماس زنگ نمیخوره. الله جل مجده از یک آدرس که شناخت خودش است، پرستش خودش است و این را بدانی که الله تواناست، الله قادر است، کل وسایل در تحت سلطه او است. هیچ چیزی هیچ کار کردن نمیتواند.
هیچ چیزی هیچ کار کردن نمیتونه تا کی نخواهد؟ الله جل مجده نخواهد. وسیله ها کار کردن نمیتونه تا زمانی که الله رب العزت و الجلال نخواهد. ما در عالم اسباب زندگی میکنیم، سبب کار میکنه در صورتی که الله بخواهد. الله خالق است، ما کاسبیم. هر شی را الله خلق کرده، تا اراده از او نباشه هیچ شی در زمین اتفاق نمیافتد. و دیگر شرط دعا را علما گفتن، شرط دعا میست که دوامدار دعا بکنی. ما بسیار وقت دعا میکنیم، انتظار میکشیم همین که دست ما پایین شد دست ما داده شود، همین که دعا کردیم فردا باید داده شود، همین که دعا کردیم یک ساعت بعد داده شود. رسول پاک صلی الله علیه و سلم فرمود یستجاب لاحدکم، ای امت من، ای بندگان خدا، پروردگار دعای شما را قبول میکنه ما لم یعجل، تا زمانی که عجله نکنی. دوامدار دعا کن، عجله نکن. چرا؟ هر وقتی که دعا میکنی سه چیز مرتب میشود در دعای تو. اول چیزی که دعا میکنی الله جل مجدود مشکلت برآورده میگردانه. اگر دیدی که مشکلت برآورده نشد بیشتر برای گفت و مید نمیدانی که در خیرت هست یا نیست. کار دوم چیست؟ تو خود دعا کردی، تو خود زحمت کردی، تو که قطرات اشک ریختاندی، آیا الله جل مجدود مشکلت هم برآورده نکرد دعایت هدر رفت؟ نه. رسول پاک صلی الله علیه و سلم فرمود وقتی بنده دعا میکند مشکلش حل نمیشود الله جل مجدود گناهانش را میبخشد. بگوین الله اکبر. الله گناهانش را میبخشد. وقتی دعا میکنی مشکلت حل نشد گناه بخشیده شد. اگر گناه بخشیده شد و سوم چیز الله جل مجدود در روز آخرت ذخیرهش میکنه. تکبیر. در روز قیامت برات میگه که من چقدر دعا تو کردی، کل نتایج دعایت به دست میتم. فلان جای دعا کردی، فلانی را خواستی بنده، امروز از جنت هر چی میخوای برای تو میدهم. عزیز من امروز یک چیز ما را خسته کرده، همین یک بار سر شانه ما جات گرنگی میکنه، یک بار سر شانه های ما را خرد کرده. میفهمین کدام است؟ گناه است. چیز؟ گناه. فقط یک کس میتونه ما را کمک کنه، او کی هست؟ الله. این داستان رو گوش کنیم. مرد در بنی اسرائیل است، جوان، زنم داره، بچه هم داره، ولی آنقدر نافرمان است، آنقدر سرکش است، آنقدر بی خدا است، آنقدر غافل است، آنقدر ناآگاه است که هر نوع گناهی که هست انجام میده. آنقدر مردم را اذیت و آزار میرساند، آنقدر مردم با آزار و اذیت است که یک روز مردم همه جمع شدن در یک میدان وسیع دعا کردند خدایا خودت به داد ما برس، پروردگارا این غده سرطانی را از میان ما بردار، ما را هلاک کرد، ما را نابود گردانید، توان ما نمیرسد به این ظالم. امروز یهود نصارا ظالم هستند، ظالم بر سر ما مسلط شدند. فقط یک کس میتونه این ظالم را نابود بگردانه. او کی از آواز بلند میشه؟ الله. امروز کفار در سراسر دنیا کشورهای اسلامی را در تحت قبضه آورده. مسلمان ها نفس خود کشیدن نمیتوانند. این ظالمان تاریخ فقط یک کس میتونه ما را کمک کنه، از او بخواهیم کمک را، از او بخواهیم، نه از این و از آن، از اون بخواهیم، نه از رهبر، نه از روس، نه از آمریکا، فقط از الله بخواهیم. الله جل مجدود این ظالم را نابود میگرداند. وقتی که دعا کرد، مردم دعا کردند، الله جل مجدود وحی کرد به حضرت موسی که برو ای موسی فلانی جوان را از میان شهر بردار و او را از شهر بیرون بکن، از شهر بیرون بکن که آنقدر نافرمان است، آنقدر سرکش است که اگر عذاب من بیاید شاید دیگران به عذاب اون گرفتار شوند، او را از شهر بیرون کن. حضرت موسی سراسیمه آمد و جوان را پیدا کرد، از شهر بیرونش راند، رفت به یک قریه. الله دستور داد به حضرت موسی که از او قریه هم بیرونش بکن. حضرت موسی رفت از قریه او جوان بیرون کرد. او جوان رفت به یک دشت و صحرایی که نه آب است و نه نان است، نه آبادانی است و نه مسکن است، نه پدر است و نه مادر، نه بچه است و نه دختر، نه زن است و نه رفیق، هیچ کس نیست. وقتی در میان صحرا رفت دیگر اجازه نبود داخل شهر و قریه شود، مریض شد. این جوان در دشت در میان صحرا افتاده است، سرش سر خاک است، صورتش گرد آلود و غبار آلود شده. میگه پروردگارا پدرم نیست که به من کمک کنه،
خدایا پدرم نیست که مرا به دکتر ببره، مرا در آغوش خود بگیره. پروردگارا مادرم نیست که به من ترحم و شفقت بکنه. پروردگارا دختر و پسرم نیست که به من مهربانی بکنن. همسرم نیست که به سر من گریه بکنه، به این مصیبت من شریک شود. خدایا فقط تو هستی. من یا الله اگر مرا از شهر بیرون انداختی، اگر از قریه بیرون انداختی، اگر از پدر بریدی، اگر از مادر بریدی، اگر از فرزندانم بریدی، خدایا اگر از زنم بریدی، اگر از خودت ببری من کجا بروم یا الله؟ من کجا بروم؟ خدایا من میدانم که غیر از تو کسی دیگر فریاد رس نیست. هیچ کسی آواز مرا نمیشنود، هیچ کسی آواز مرا نمیشنود. پروردگارا اگر از همه بریدی مرا از رحمت خود نبر، از رحمت خود نبر. چه میگه؟ انک حرقت قلبی. یا الله قلب مرا سوختاندی. خدایا پدر را از من گرفتی، مادر را گرفتی، زن را گرفتی، پسر را گرفتی. عزیز من بسیار وقت ما و تو هم در تنگنا قرار میگیریم. هیچ کس کمک ما کرده نمیتواند، هیچ کس نمیتواند درد ما را دوا بکند. بسیار مسلمان ها در این شهر هستند، هیچ کس نمیتواند دردشان دوا کند. یک عزیز پسرش بودری است، نمیتونه هیچ درد را دوا بکنه، ولی یک کس است که درد را دوا میکنه. با آواز بلند میشم کی هست؟ چه گفت؟ انک حرقت قلبی بفراقهم. یا الله قلب مرا سوختاندی به فراقشان. چه میگه؟ لا تحرقنی بالنار لاجل معصیتی. خدایا من که خیلی گناه کردم، من خیلی خطا کردم، خیلی نافرمانی کردم. پروردگارا مرا به آتش جهنم خود نسوزان. یا الله من به در تو آمدم، هنوز زنده هستم، هنوز نفس میکشم. یا الله به در تو آمدم و تو گفتی دعا کن اجابت میکنم. پروردگارا مرا نسوزان به آتش جهنمت. به همین دعا هست که جان به جان آفرین تسلیم می کند. نعره تکبیر! جان به جان آفرین تسلیم می کند. الله جل مجدوب حضرت موسی میگه ای موسی برو در فلانی دشت یک ولی از اولیای من جان داده است. الله اکبر. یک ولی از اولیای من جان داده. در فلانی صحرا برو، یک دوست من جان داده. وقت حضرت موسی می آید بالای سر همون جوان می بیند که همون جوان است، صدا می زند یا الله تو که به من دستور دادی را از شهر بیرون کنم، تو دستور دادی از قریه بیرون کنم، خدایا تو دستور دادی از پدر و مادرش را دور کنم، خدایا تو دستور دادی از زن و فرزندش را دور کنم، خدایا الانی را ولی خود قرار دادی. الله می فرماید ای موسی همه درها بر رویش بسته شد، من که ارحم الراحمین هستم. اگر از بنده من قبول نکنم بنده کجا برود؟ اگر از بنده من قبول نکنم بنده به کدام در برود؟ عزیز من بیا امروز همین ناله و همین نیایش، همین زاری را به خدا میکنیم. خدایا ما به کدام در بریم که تو ما را قبول نکنی؟ این ملت افغان به هر در رفت جواب نگرفت. امروز جوان بیچاره به مشکل است، به هر دری که میرود، به هر آدرسی که میرود جواب نمیگیرد. برویم شکایت خود را به الله کنیم، الله به ما جواب میدهد. الله مرهم میگذارد به زخمهای ما. الله ما را دوست دارد. الله از خود ما را بیشتر دوست دارد، از پدر مادر ما را بیشتر دوست دارد، از زن ما را بیشتر دوست دارد. برویم به او ناله بکنیم که او گوش میکنه، او گوش میکنه. سروران من، عزیزان من، این صلاح را فراموش نکنین. دعا امروز میفهمین روز جمعه هست. رسول پاک صلی الله علیه و سلم فرمود التمسوا الساعه التي ترجى يوم الجمعه بعد العصر الى غیبوبة الشمس. ای امتان من، در روز جمعه که شد شما یک ساعت را جستجو بکنین. او ساعت اجابت دعا هست. وقت دعا کنین الله جل مجده دعای شما را قبول میگرداند. بیاییم امروز ما و شما هم دعا میکنیم. در اخیر انشاءالله دعا میکنیم. هم روز جمعه، اما ماه خدا که ماه رمضان هست و هم خانه الله هست. هر مشکل داری عزیز من امروز از خدا بخواه. اگر درد گناه داری از خدا بخواه، خدا توبه نصیبت بگرداند. هر مشکل داریم الله برآوردیش میکنه. قرصه های الله، گولی که الله میدهد اون احتمالی نیست مثل قرص هایی که دکترها میدهند.
وقتی دکتر دوا میدهد احتمالی است که شاید صحتمند شوی یا نشوی، ولی گولی که خدا میدهد 100% شفا نصیبت میگرداند. تکبیر! 100% شفا نصیبت میگرداند. رسول پاک صلی الله علیه و سلم فرمود چرا من دعا را انتخاب کردم؟ برای این بود که این حدیث را دیدم. این حدیث در ابن ماجه می آید. حضرت عبدالله ابن عمر روایت می کند از رسول خدا صلی الله علیه و سلم، یک بار با آواز بلند بگین صلی الله علیه و سلم، فرمود ان للصائم عند فطره لدعوة لا ترد. ای امتان من، ای امت من، روزدار در وقت افطار کردن خودش، وقتی که افطار می کند، در همین اثنا پیش از افطار اگر دعا کند خدا دعایش را رد نمی کند. دعایش را رد نمی کند. عزیز من، خدا رمضان را یک روز قرار نداد که زود تیر شود و نتوانی به خدا برسی. یک روز قرار نداد که شاید در یک روز نتوانی گناهیت را ترک کنی. در یک روز شاید ترک گناه به تو سخت باشد. رمضان چند روز قرار داد؟ 30 روز. اگر روز اول نمیشه جوان، روز دوم نمیشه، سوم نمیشه، چهارم 10 نمیشه، 15 نمیشه، 20 نمیشه، 25 نمیشه، بعد 30. در 30 روز بیا بندیم به سوی من توبه کن، میبخشم تو را. نعره تکبیر! دیگر چه رقم الله جل مجدور رحمت خود را، فضل خود را، کرم خود را به بندگان خود اعلان بکنه. این کلانترین رحمت پروردگار عالم است که الان ما زنده هستیم و در ماه مبارک رمضان قرار داریم. هر صبحی که می شود یک آواز از طرف آسمان می آید. یک آواز از طرف آسمان می آید. حدیث ترمذی است. چی میگه؟ یا باقی الخیر اقبل. ای بندگانی که دنبال رحمت پروردگار هستین، ای بندگانی که دنبال توبه هستین، ای بندگانی که دنبال برگشت به سوی خدا هستین، اقبل، زمانش فرا رسیده، به سوی خدا برگردین. و صدا میزند صبحها یک منادی از طرف آسمان، یا باقی الشر، ای کسی که دنبال گناه هستی در ماه مبارک رمضان. در ماه مبارک رمضان هم تلویزیون سعی میکنی، در ماه مبارک رمضان هم سریال سعی میکنی، در ماه مبارک رمضان هم به اجانب دخترهای اجنبی نگاه میکنی، در ماه مبارک رمضان هم هستن کسانی که شراب مینوشن، در ماه مبارک رمضان هم هستن کسانی که زنا میکنن. یا باقی الشر، ای کسی که دنبال شر هستی، اقصر، کوتاه بیا که این ماه گناه نیست، ماه رحمت است. این ماه گناه نیست، ماه شستشو هست. این ماه گناه نیست، ماه فضل پروردگار عالم است که تو را آغوش خود بگیرد. و فقط از الله بخواهیم. در یکی از آیه های سوره نمل الله جل مجدوه می فرماید امن یجیب المضطر اذا دعاه و یکشف السوء و یجعلکم خلفاء الارض. امن یجیب المضطر، آیه 62 سوره نمل است. کی هست که اجابت بکند کسی را که به مشکل گرفتار شده؟ با آواز بلند میشم. کی صدای ما را میشنوه؟ باز برو. الله چه لذت داره، چه نام شیرینی داره. الله چقدر درون ما را پخته میکند. غمهای ما را وقتی میگه الله، درون بزرگ میشود. اما یجیب المضطر، کی هست در وقتی که شما با مشکل گرفتار شوید شما را اجابت میکند؟ الله. اذا دعاه، وقتی که شما دعا میکنین الله جل مجدوه دعای شما را قبول میکنه و یکشف السوء، و بدیها را از شما دور میکنه، مصیبت را از شما دور میکنه، رنج از شما دور میکنه، تکلیف را از شما دور میکنه. فقط الله است. ای عزیزی که بارها به من تماس میکشن دوستان که جناب مولانا یک دعا کو که مریض دارن، یک دعا کن که مشکل دارم، من یک صلاح برای تو میدم، تو هم میتونی این کار را بکنی. حضرت رابعه بصری رضی الله تعالی عنها یک روز رفت به سر قبرستان. همین که برمیگشت از سر قبرستان یک مرد آمد جلوی رویش، به حضرت رابعه فرمود که ای دوست خدا، یک دعا در حق من بکن که من خیلی گناهگار هستم، مشکل دارم، پروردگار مشکل مرا برآورده بکند. حضرت رابعه فرمود یرحمک الله، خدا تو را رحم بکنه. ای بنده خدا، اطیع الله، از خدا فرمان برداری بکن، خدا را پرستش بکن، ودعوه، و دعا بکن. اون وعده داده ادعونی استجب لکم، دعا کنین اجابت میکنم. ای بنده خدا دعا کن، دعایت را میشنوه، او اجابت میکنید. و فقط اطاعت کار داره. مردم جمع شده آمدن پیش ابراهیم ادهم. خوب دقت کنید، خیلی جالب است. اینا کسایی که نفهمیدن چرا دعا قبول نمیشود، اونهایی که همیشه سر و صدا میکنن که چرا خدا دعای ما را قبول نمیکنه، این را باید بشنون.
ادعونی استجب لکم. مردم جمع شده آمدن، الله وعده داده دعا کنین اجابت میکنم. همه جمع شده آمدن پیش ابراهیم ادهم. قوم آمد پیش حضرت ابراهیم ادهم، به ابراهیم ادهم گفتن که ما بار بار دعا میکنیم، چرا خدا دعای ما را قبول نمیکنه؟ خوب دقت کنید. با کشیدن خارپا اگر مصروف شدین از کاروان دور میمانید. سیکو چند دلیل است که دعا قبول نمیشود. مردم آمدن پیش کی؟ پیش ابراهیم ابن ادهم. پیش ابراهیم ابن ادهم آمدن که ما چی کار بکنیم که خدا دعای ما را قبول کنه، چرا دعای ما قبول نمیشود؟ ابراهیم ادهم گفت توی چند دلیل است که خدا دعایتان را قبول نمیکنه. اول دلیل، خدا را میشناسین از او فرمان برداری نمیکنین. خدا را میشناسین شراب مینوشین. خدا را میشناسین زنا میکنین. خدا را میشناسین غیبت میکنین. خدا را میشناسین سود میخورین. خدا را میشناسین رشوت میخورین. خدا را میشناسین ولی فرمان برداری الله نمیکنین. به همین خاطر است که الله دعایتان را قبول نمیکنه. یک. دوم، ابراهیم ادهم فرمود کل شما مدعی هستین که رسول الله صلی الله علیه و سلم آخرین نماینده خداست. میشناسین محمد عربی را، میشناسین محبوب حجازی را، میشناسین محبوب رب العالمین را، ولی از سنت های از او پیروی نمیکنین. به همین خاطر است که دعا میکنین قبول نمیشود. چهارم، شیطان را دشمن خود میدانین، شیطان را دشمن الله میدانین ولی او را به دوستی خود قبول کردین. شیطان را دشمن الله میدانین و دشمن خود میدانین ولی در زندگی خود به شیطان نقش دادین، سهم دادین به شیطان. به همین خاطر است الله دعایتان را قبول نمیکنه. پنجم، میدانین که جنت بهترین جای برای زیست است. شما میدانین که سرای آخرت که جنت است برای مؤمنان هست ولی طلب جنت اصلا کوشش نمیکنین. با طلب جنت کوشش نمیکنین. طلب جنت 20 رکعت تراویح، طلب جنت ختم قرآن، طلب جنت ماه مبارک رمضان روزه، طلب جنت دعا از پدر و مادر. رسول الله صلی الله علیه و سلم فرمود کسی که ماه مبارک رمضان آمد و پدر و مادرش زنده بود، با برکت دعای پدر و مادر این انسان بخشیده نشد، همین انسان از رحمت پروردگار دور باد. ماه مبارک رمضان آمده، پدر و مادر زنده هست ولی سبب بخشش گناهان پسرش نشد، این پسر از رحمت خدا دور باد. شما جنت را میشناسین ولی در طلب جنت نیستین. شما میدانین که جهنم بد جای است، از جهنم همیشه میگین خدایا پناه بده ما را، ولی همیشه کار را انجام میدین که خودتان به طرف جهنم نزدیک میکنین، به طرف جهنم نزدیک میکنین. همیشه از جهنم پناه میخواهین اما در صدد پاره کردن پرده هایی که بین شما و بین جهنم است، در صدد پاره کردن همین پرده هاستین که خود را به جهنم برسانین. بعد فرمود صبح که از خواب بیدار میشوین عیب خود را نمیبینین، مصروف عیب مردم هستین. امروز هم تو هست یا نیست؟ با آواز بلند میشنوم دنبال عیب مردم هستین. بعد فرمود نهمش، مرده ها را میبینین، مرده ها را میبینین میمیرن، برادرتان، خاله‌تان، مامایتان، پدرتان، مادرتان، ولی هیچ آمادگی به مرگ نگرفتین، هیچ آمادگی به مرگ نگرفتین. دهمش، مردگان را میبرین به قبرستان، وقت دفن میکنین عبرت نمیگیرین و نمیدانین که ما هم اینجا میاییم. پس بنابراین سروران عزیز، دوستان گرامی، این صلاح معنوی را فراموش نکن که دعا هست. وقت دعا، ماه دعا، ساعتهای دعا، روز دعا، هر روز دعاست. تا 30 روز هر چقدر دعا بکنی خدا قبول میکنه. حضرت موسی گفت پروردگارا چی وقت دعا کنم که دعای من قبول میکنی؟ الله فرمود ای موسی تو بنده، من الله هستم، تو بنده، من معبود تو هستم. هر وقتی که دعا کنی قبول میکنم، هر وقتی که دعا کنی قبول میکنم، فقط تو بخواه. حضرت موسی اصرار کرد خدایا یک وقت خاص بگو. الله جل مجدوه فرمود در دل شب دعا بکن، در دل شب دعا بکن. امروز هر کدام ما مسلمان ها چی وقت بیدار میشیم از خواب میشه؟ ساعت 2 شب. دل شب هست یا نیست؟ دل شب هست. در دل شب یک دعا کن. هر مشکلی داری جوان عزیز، اگر خدا برآورده نکرد ولی عجله نکن. نگویی که جناب مولانا دعا کن من خو کردم صبحی به من نداد. فقط
فقط در دل شب دعا کن. پروردگار به حضرت موسی گفت ای موسی در دل شب دعا کن، دعایت را قبول میکنم. حضرت حسن بصری رضی الله تعالی عنه میفرماید من رفتم به پیش ابو عثمان نهدی. ابو عثمان نهدی رحمت الله علیه پیش از او رفتم، از او خواستم که دعا بکنه. میگه بعد از اینکه ما خواستیم دعا بکنه، ابو عثمان نهدی رضی الله تعالی عنه چند بار ثنا گفت، سبحان الله الحمدلله، چند بار ثنا گفت. بعد از اینکه ثناها را گفت، بعد از ثنا، بعد از اینکه بزرگی پروردگار را یاد کرد، درود بر رسول الله صلی الله علیه و سلم فرستاد. این آواز موتور خاموش کرده نمیتونه برق، این آواز ما را خاموش کرده نمیتونه. برق رفت. یک بار با آواز بلند بگوین صلی الله علیه و سلم، تا عرش میرسد آواز من تو، تا عرش آواز من تو میرسد. عزیز من وقت ارتباط ما با پروردگار ما باشه، رفتن برق آمدن برق ما و شما مشکل ندارد، با همون جوش و خروش بنشینین. بعد درود فرستاد بر رسول الله صلی الله علیه و سلم. در همین لحظه دستان خود را بلند کرد. حضرت حسن بصری میگوید ما هم دستان خود را بلند کردیم، ما هم دستان خود را بلند کردیم، دعا کردیم. بعد از این که دعا تمام شد، ابو عثمان نهدی فرمود از جای خود بلند شوین که خدا دعایتان را قبول کرد. الله دعایتان را قبول کرد، از جای خود بلند شوین. حضرت حسن بصری رضی الله تعالی عنه فرمود ای ابو عثمان مگر تو چی دانستی که خدا دعای ما را قبول کرد؟ تو از کجا دانستی که خدا دعای ما را قبول کرد؟ ابو عثمان نهدی فرمود ای حسن وقتی یک حدیث را بیان میکنی تو، وقتی یک سخن را تو میزنی، من تصدیق تو را میکنم و میگم که تو راست میگی، راست، من سخن تو را دروغ نگفتم. الله جل مجده در قرآن وعده کرده ادعونی استجب لکم، آیا خدا را تصدیق نکنم؟ خدا وعده داده که دعا کنین اجابت میکنم. وقتی تو به من یک سخن میگویی من سخن تو را باور دارم. الله در قرآن فرموده که شما دعا کنین من اجابت میکنم، من دعای الله را قبول خواسته الله را قبول نکنم، سخن الله را قبول نکنم. حضرت حسن بصری میگه از جای خود بلند شدم، به ابو عثمان نهدی گفتم واقعا الله جل مجده به تو یک علم وافر نصیب گردانیده است. سروران من چند تا شرط برای اجابت دعا خوب گوش کنیم. چند تا شرط بعد دعا میکنم. شرط اول چه کار بکنیم که دعای ما مثل تیر در هدف اجابت شود، مثل تیر در هدف الله قبولش بکند؟ لقمه را چی بکنیم؟ حلال، لقمه حلال شود. رسول صلی الله علیه و سلم فرمود، یک حدیث طولانی هست، بعد از اون حدیث طولانی که رسول معظم اسلام صلی الله علیه و سلم بیان میکنه، بعد میفرماید ثم ذکر الرجل يمد يديه الى السماء اشعث اغبر يمد يديه الى السماء ومطعمه حرام ومشربه حرام وملبسه حرام وغذي بالحرام فأنا يستجاب لذلك. فرمود یک بنده سفر طولانی میکند. امروز بسیار عزیزا میرن به سرزمین عربستان حج میکنن، عمره میکنن، حج فرضی میکنن. امروز بسیار مسلمان ها پولها به مصرف میرسانند به خاطر که الله را راضی بکنن. رسول پاک صلی الله علیه و سلم فرمود بندگان هستند که سفر طولانی میکنن، اشعث مویایشون پراگنده میشه، اغبر سر و صورتشون را خاک میزنن چون سفر کردن، یمد یدیه الی السما دستان خود را به سوی آسمان دراز میکنن. در مکه، در مدینه یا ربی یا ربی صدا میزنن پروردگارا دعای ما را اجابت کن، پروردگارا دعای ما را اجابت کن. رسول الله فرمود و مطعمه حرام و مشربه حرام و ملبسه حرام، خوردنیش از حرام، نوشیدنیش از حرام، لباسش از حرام و با حرام تغذیه شده. فانا یستجاب لک، ای امت من خدا چگونه ای را قبول بکنه؟ خدا چگونه ای را قبول کنه؟ این همه من همیشه گفتم اگر چقدر آب زلال و زیبایی را که داخل یک گلاس نجس و پلید بگیرین به یک دوست و رفیقتان بتین نمی نوشن. اگر چقدر این آب پاک باشه چون امون گلاس نجس هست. عزیز من دعا خیلی مقدس است، بارها و بارها دعا کردیم، ولی ظرفش باید چی باشه؟ پاک باشه. ظرف پاک باشه که درون ماست. این ظرف اگر پاک نکردیم الله قبول نمیکنه. بنابراین اولین چیزی که برای یک کسی که دعا میکنه اجابت شود باید لقمه حلال داشته باشه. ولی متاسفانه از 95% به بالا ما لقمه حلال نداریم.
از 95% به بالا لقمه حلال نداریم. اگر اونهایی که لقمه حلال میخورن زحمت میکنن، دیگران نمیگذارن که به لقمه حلال اونها دعا بکنن، مهمان میکنن، لقمه حرام برش میخورانن. به این خاطر است که دعا بی تاثیر میشوند. دعا صعود میکنه با بال. تا زمانی که بال نباشه پرنده نمیتواند پرواز بکند. بال دعا درود بر رسول الله صلی الله علیه و سلم است. در اول دعا، در وسط دعا، در اخیر دعا درود بر رسول الله صلی الله علیه و سلم بفرست. حضرت عمر فرمود دعایی که در اولش درود نداره الله قبولش نمیگرداند و بالا نمیرود. درود به سید المرسلین، به محبوب رب العالمین حضرت محمد مصطفی صلی الله علیه و سلم باید فرستاده شود. این شرط از دعا هست که وقتی ما دعا میکنیم باید درود بر رسول الله صلی الله علیه و سلم بفرستیم. ولی دعا برای خود وقت نداره عزیز من. هر وقت میتوانی دعا بکنی، هر وقت میتوانی دعا بکنی، فقط دعا به گناه نباشد. رسول خدا فرمود کسی دعا میکنه به خاطر به دست آوردن یک گناه خدا قبولش نمیکنه. چرا الله کی میخوانه بندیش با آتش بسوزانه؟ دعا به خاطر قطع صله رحمی نباشه. خدایا کاکای من نابود بگردان، خدا قبول نمیکنه. خدایا مسلمین را نابود بگردان، خدا قبول نمیکنه. یعنی دعا به خاطر قطع صله رحمی نباشد و در وقت دعا کردن عجله صورت نگیرد که همین که دعا کردین باید الله قبول کنه. یک نکته دیگر در اخیر میگم بعد دعا میکنم، اون امین است که یگان وقت یگان بنده نیک خدا را که پیدا کردیم، یگان موی سفید خوب مسلمان متدین، یگان مادر سرسفیدی که متدین و دیندار است، یگان عالم دینی که دیندار و متدین هست، یگان حاجی صاحب بزرگوار، از پیششان طلب بکن. مریض، رسول خدا فرمود اذا دخلت علی المریض، وقت پیش مریض میرین فمره یدعو لک، به مریض بگوین که دعا بکنه در حق شما. چرا؟ فان دعاءه كدعاء الملائکه، دعای مریض مثل دعای ملائکه است. تکبیر! دعای مریض مثل دعای ملائکه است. پیش مریض که رفتین از پیشش طلب بکنین که در حقتان دعا بکنه. ای رسول پاک صلی الله علیه و سلم از عمر جان میخواهد که در حقش دعا بکنه. حضرت عمر میگه استأذنت النبی صلی الله علیه و سلم فی العمره، پیش پیامبر رفتم یا رسول الله من به عمره میروم، به سرزمین حج خدمت هست، برام اجازه میدین؟ فاذن له، رسول خدا گفت اجازه است عمر جان برو. ولی عمر جان یک سخن فراموش نکن، لا تنسنا یا اخی من دعائک، عمر جان از دعای خود محمد را فراموش نکنی صلی الله علیه و سلم. رسول الله صلی الله علیه و سلم از عمر دعا طلب میکنه. حضرت عمر گفت به خدا قسم اگر کل جهان را به من میدادن اون اندازه من خوشحال نمیشدم که رسول خدا به من میگه عمر جان مرا از دعا فراموش نکنی. من همیشه به دوستان میگم در حق من دعا کنیم، مردم میگن دعا میکنیم، به شما در من میگن میگه دعا میکنیم ولی دعا نمیکنیم. بارها شده یک عزیزی به ما گفته دعا کن، دعا نکردیم. نه، وقتی که دعا دستا را بلند کردیم بگویم پروردگار فلانی بنده از من دعا خواسته، گرچه من گناهگار هستم ولی گناهگار هستم، من گناه را من کردیم نه اون. خدایا گناه را من کردیم اون نکردن. پروردگار دعای من در حق از او مستجاب بگردان. پدر فرزند ناخلف است دعا کنه، همسر زنش ناخلف است دعا کنه، زن شوهر ناخلف است دعا بکنه. فقط دعا جواب میدهد ولی بار بار دعا کنین، خسته از دعا نشوید. و در وقتی که دعا میکنین حضور قلب باید باشد، با اخلاص باشد. حضرت موسی از جایی میگذشت یک چوپان را دید که دستای خدا به طرف آسمان بلند کرده، همین تو گریه میکنه، زجه میزنه. پروردگار گفت خدایا، حضرت موسی گفت پروردگارا این بنده از گریه میکنه، داد میزنه، طلب داره از تو دعایش را قبول بکن. الله جل مجدوه گفت ای موسی اگر مغز سرش آب شود از چشماش پایین شود دعایش قبول نمیکنم. نعوذ بالله. گفت خدایا چرا؟ گفت دستش بلند کرده به طرف من، قلبش به طرف گوسفندایش است. امروز در وقت دعا ما داخل مسجد کجا هستیم؟ در وقت دعا در کجا هستیم؟ حضور قلب، اینها همه شرط دعا. ان الباب مفتوحة لك، ای جوان خدا درش را باز کرده است. ای جوان در خدا باز شده برای تو. من یک داستان براتون میکنم، داستان انبیا نیست، از پیامبران نیست، داستان اصحابم نیست، داستان اسلافم نیست، یعنی سلف صالح ما نیست. داستان است که چند مدت پیش اتفاق افتاده، هنوز زنده هستن، یک و دوتایشان زنده هستن.
این داستان را خوب گوش کن. ولی این داستان رو گوش کردن تنها کافی نیست. من گفتم هر چیز را ما به حد شنوایی برش اکتفا میکنیم. نه، به حد شنوایی نیست، فقط به عمل کار است. عمل باید کرد. مثل همین داستانی که الان میشنوید جالب است. چرا؟ من از یک سوال دارم. الله من و تو زنده است یا مرده؟ خزانه های الله خالی شده یا پر است؟ قلوب عالم به ید بلاکیف اوست یا نیست؟ عرش خدا هنوز پابرجاست یا نیست؟ الله را کسی ضعیف کرده میتواند؟ الله از بنده های نیکش خوشش میآید یا بدش؟ خوشش که میآید. گوش بید داستان. شیخ عبدالعزیز ابن صالح، من یکی از زبان یکی از دعوتگران دین شو میگم. شیخ عبدالعزیز ابن صالح میگوید من جوان 16 ساله یا 17 ساله بودم. روز از روزها یکی از بستگان و خویشاوندان داشتیم که کور بود، چشم نداشت. من رفتم به زیارت از او. وقتی که رفتم پیش از او نشستم، برای من گفت که ای عبدالعزیز ازدواج کردی؟ عروسی کردی؟ گفت نه. چرا؟ گفت من فقیر هستم، کسی به ما زن نمیده، زن گرفتن که خرج کار دارد. میگه این مرد کور برای من گفت که از این خویشاوندانم برو در خدا را بزن، در خدا را بزن. وقتی او درش باز کرد همه چیزش خودش درست میکنه. برای من گفت برو در خدا را بزن، درش رها نکن، بزن، بار بار بزن، درش را رها نکن. یک روز و 2 روز نگو، 3 روز 10 روز نگو، 1 سال است. میگه دعا کردم مولوی صاحب چرا خدا دعای ما قبول نمیکنه؟ تو کی فهمیدی که دعای تا قبول نکرد؟ خدایا 1 سال است دعا میکنم چرا دعای ما قبول نمیکنه؟ خدایا 20 سال است دعا میکنم چرا به ما ولد نمیدی؟ تو کی فهمیدی که خدا دعای تا قبول نکرده؟ چرا به خدا بدگمانی میکنیم ما؟ میگه من از خدا خواستم فلانی دختر به همراهش ازدواج کنم، خدا به من نداد. خدا به من نداد، اگر پرستش میکردمش. تو با خدا معامله میکنی، با خدا تجارت میکنی. سجده خدا در بدل دختر، سجده خدا در بدل بچه، سجده خدا در بدل تجارت و پول. یا خدا لیاقت سجده را دارد، لیاقت سجده را دارد. با خدا معامله نکن، تجارت نکن که خدایا اگر فلانی کارم کردی باز سجده میکنم، اگر فلانی کارم کردی به مسجد تو باز میایم. میگه برای من گفت که برو در خدا را بزن که در خدا باز شد. باز خدا دیگه مشکلات خودش حل میکنه. میگه من در شک و تردید بودم. میگه گفت که به شک و تردید هستی، بیشه که من قصه خدا بکنم. همین مرد کور میگم پیشش نشستم. بعدش برای من گفت که مرا میبینی؟ گفت بله میبینم. گفت من از زمانی که تولد شدم از مادر کور تولد شدم. وقتی تولد شدم کور تولد شدم. یک عیب دیگرم خیلی بد شکل هستم. برای من میگه پدر و مادرم که تو شکل خوب نداری، خیلی بد شکل است. دیگه عیب ممی است که قدم کوتاه است. میگه قدش خیلی کوتاه بود. گفت قدم خیلی کوتاه است. دیگه عیب ممی است که من فقیر هستم، این چه زندگی خود نداره. میگم نان پیشین پیدا میشه، نان شب پیدا نمیشه. خیلی فقیر است. ولی جوان ببین که من داستان از خودم به تو قصه میکنم. همون کور به عبدالعزیز میگه من داستان از خودم برای تو قصه میکنم که خودم دیدم، خودم تجربه کردم، خودم پروردگار خود را شناختم. گفت سند من به 24 و 25 رسید. من رفتم پیش پدرم و پدرم گفتم که پدر جان من میخوام ازدواج کنم، برو یک زن برای من بگیر. میگه پدرم بسیار با تندی با لحن تند برای من گفت هل انت مجنون؟ تو دیوانه هستی؟ تو به شکلت نمیبینی؟ تو کور هستی، تو بد قیافه هستی، تو کوتاه هستی، تو فقیر هستی. من از چندین کس قصدار هستم، قصدارا در خانه من را رها نمی کنن. من از کجا به تو زن میگیرم؟ باز کدام زن است که تو را بپذیرم؟ میگه از پدر ناامید شدم، از جای خود بلند شدم رفتم پیش مادر. مادر مهربانتر است. برش گفت مادر جان به من ازدواج کن، به من یک زن بگیر، من میخواهم زن بگیرم. میلان جنسی من از من میخواهد که باید زن بگیرم. 24 و 25 سنم شد.
میگه برام گفت که پسره تو را دوست دارم ولی ما خیلی فقیر هستیم، هیچ چیز در بساط ما نیست، مهریه کار داره، عروسی خرج کار داره، باز هم تو چشمت کور است، قدت پخش است، چهرهت خیلی زشت است، دخترها چه دانم که تو را قبول بکنن، نمیشه. میگه خود همین جوان 24 ساله و 25 ساله چشمش کور است. چند تا چشم کورده این مجلس داریم ما؟ چند تا قد کوتاهی که 1 متر قدش داشت باشه در این مجلس ما داریم؟ کجاست که چند تا عیب در وجود ما یک جای جمع شود؟ خداوند گاهی وقت نمونه ها میفرستد و با نمونه ها درس میدهد به ما. میگه من از جای خود بلند شدم، با دل شکسته برگشتم، هم از در پدر نامید هم از در مادر. همین که شب شد میگه به خود فکر کردم که ای جوان، تو سرت پیش پدرت خم کردی ناامیدت کرد، سرت پیش مادرت خم کردی ناامیدت کرد. کسی که در دنیا تو را بیشتر از همه دوست داره پدر و مادرت است. از در پدر و مادر که ناامید شدی، چرا سرت به در پروردگار خم نمی کنی؟ به در ربت خم نمی کنی؟ به در خالقی که تو را خلق کرده، پدر و مادر تو را خلق کرده، چرا به در او سر خود را خم نمی کنی؟ میگه این شب شروع کردم به گریه، بسیار گریه کردم. چی گفت در دعایش؟ چی دعا کرده؟ میگه در دعایش میگه خدایا مردم میگن که تو کور هستی، خدایا مرا کی کور خلق کرده؟ تو. خدایا مردم میگه تو بسیار بد شکل هستی، خدایا مرا کی بد شکل خلق کرده؟ تو. خدایا مردم میگن که تو فقیری، پروردگار مرا کی فقیر خلق کرده؟ تو. خدایا مردم میگه تو کوتاه هستی، مرا کی خوب کوتاه خلق کرده؟ تو. خدایا امروز به در تو آمده. خدایا اگر مردم دنیا عاجز هستن، ضعیف هستن، تو خود ضعیف نیستی. خدایا اگر پدر و مادر من ناتوان هستن، تو خود ناتوان نیستی. یا الله به در تو آمده. پروردگارا به من یک زن صالحه نصیب کردم، به من یک زن صالحه نصیب کردم. میگه زیاد گریه کردم ولی جوان بسیار با تقوا بود، بسیار خداپرست بود. 24 سال سنش حافظ قرآن هم شده بود، چشم کور داشت، حافظ قرآن بود. میگه بعد از این که گریه کردم نزدیک سحر بود، خوابم برد. همین که خوابم برد دیدم که در یک جای هستم بسیار گرم است، بسیار هوا گرم است. فکر میکنم آتش از هر طرف به سر من میبارد. گفت در همین لحظه دیدم که یک دانه خیمه از طرف آسمان می آید، نزدیکتر و نزدیکتر می شود. هرچی نزدیکتر میشه من بدنم سرد میشه، هرچی نزدیکتر میشه بدنم سرد میشه، تا که به سر من رسید. اینقدر سردی به من آمد که گرمی ها را فراموش کردم، از دست سردی از خواب بیدار شدم. بعد از این که از خواب بیدار شدم، یک عالمی که در این منطقه بود تعبیر خوابها را میکرد، رفتم پیشش. میگه پیشش رفتم، دوزانو کردی ششتم برش گفتم که جناب مولانا ما خواب دیدیم. خواب تعریف کن. گفت خواب برش تعریف کردم. بعد از این که خواب تعریف کردم گفت جناب مولانا گفت که دیشب خود در خدا را نزده بودی؟ دیشب در خدا را نزده بودی؟ میگه برش گفتم خیلی درش زدم، خیلی درش زدم، تا صبح درش زدم، چون از همه در ناامید بودم، جز در او دیگر در نبود. گفت جوان فإن الباب مفتوحة لك، ای جوان خدا درش را باز کرده است. ای جوان در خدا باز شده برای تو، هر چی میخواهی بخواه، هر زن را که در ذهن خود داری بخواه، از اون برای تو میدهد. میگه از جای خود بلند شدم، خوشحال شدم که در خدایم باز شد. حرکت کردم، آمدم پیش پدر، عصای خود را گرفته بودم. پدر در این منطقه یک دختر را من میشنم، من خود دیده نمیتونم، میشنم زیباترین دختر این منطقه است، امر به ما خواستگاری بکن. میگه پدرم برای من گفت تو دیوانه هستی، تو چشمت نمیبینی، صورتت نمیبینی، فقرت نمیبینی، قدت نمیبینی، تو چی توقع داری؟
میگه باز هم دیدم که پدر مرا ناامید کرد. از پیش پدر بلند شد، پیش مادر رفتم. مادرم مرا از پیش خود راند. میگه عصای خود را گرفتم، گفتم خدایا این خواب را تو به من نشان دادی، پروردگارا من خودم حرکت میکنم. میگه عصای خود را گرفتم، رفتم به خانه کسی که زیباترین دختر منطقه را داشت، بسیار خواستگار داشت دخترش. داخل خانه شدم. از تو پرسان میکنم قلب به دست کیست؟ بلند بگو. به دست الله است. الله جانان، الله رحمان، الله رحیم. فقط درش بزن، اون قلبا رو خودش تنظیم میکنه. او خوب بلد است راه ها را. میگه رفتم پشت دروازش درش زدم. میگه وقتی که صاحب خانه آمد گفتم السلام علیکم و رحمت الله. گفت و علیکم السلام و رحمت الله. مرا میشناختم. برد داخل خانه نشستیم. گفت من بدون مقدمه، بدونی که امروز کسی که جای خواستگار میره بچه من در غلامی قبول که فلان که و بسمدان که، بدون مقدمه برش گفتم کاکا جان من پشت دختر شما خواستگاری آمدم. من پشت دخترتون خواستگاری آمدم. حالا قلب دیگه او تنظیم کرده، قلب او دیگه تنظیم کرده. میگه خوش آمدی فرزندم، خوش آمدی، تو حافظ قرآن هستی، تو حافظ قرآن هستی. گفت فکر میکنم که در خدا الان باز است، دیدشتم همه چیز با چشم خود. گفت تو حافظ قرآن هستی ولی یک شرط دارد، شرطش هم است که اگر دختر قبول کند. گفت پدر از جای خود بلند شد رفت به دخترش. گفت دخترم یک جوان آمده هیچ نداره ولی خدا داره. یک جوان آمده هیچ نداره ولی کلام ربت به سینه اش است که قیمت کل عالم را اگر در یک پلوی ترازی مانده شود لا اله الا الله را در یک پلوی دیگه کل عالم را بالا میکنه. گفت قرآن در سینه‌اش است، الله تنظیم میکنه دیگه، یکی پای هم تنظیمش میکنه. دختر گفت پدر جان کی است که سخن تو را رد کنه؟ او تنظیم کنه. جوانای زیبای منطقه را نگرفته ولی کسی را میگیره کوتاه است، کور است، بدشکل است، فقیر است، ولی الله دروازه را باز کرده دیگه. میگه در ظرف یک ماه دختر خانه من آوردن. گفت من به یک آیه عمل کردم. میدونی آیه کدام آیه است؟ بسم الله الرحمن الرحیم ومن یتق الله یجعل له مخرجا ويرزقه من حيث لا يحتسب. الله شمیگه ومن یتق الله، کسی که از الله ترسید، کسی که تقوا کرد، کسی که روز قیامت را یادش بود، کسی که رسول الله صلی الله علیه و سلم را فراموش نکرد، یجعل له مخرجا، الله گشایش در زندگیش میآورد، راه ها را برایش باز میکند. و یرزقه من حیث لا یحتسب، از جای برایش روزی میدهد که گمان نکند. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم إنك حميد مجيد. دوستان نهایت گرامی، سروران عزیز، بزرگواران، جوانان ارزشمند، خواهر و مادری که همیشه وسیلتاً
آواز مرا میشنوند. السلام علیکم و رحمت الله تعالی و برکاته. خیلی ها خوشحال و خرسند هستم که باز هم در مجلس پرفیض و پربرکت معنوی و روحانی شرف حضور پیدا کردم. الله را با این من و فضل و احسانش سپاسگزار و شکرگزار هستم. دوستان من، جا دارد که عاجزانه استدعا کنم از درگاه حضرت حق سبحانه و تعالی که الله رب العزت و الجلال به هر قدم شما عزیزان مخلص، عزیزانی که شوق دین و محبت دین در دلهایتان است، الله به هر قدمتان اجر بزرگ نصیبتان بگرداند. چه زیبا هست ما در چه روز مبارک تجمع کردیم. رسول صلی الله علیه و سلم می فرماید سید الایام یوم الجمعه، سردار روزها، آقای روزها روز جمعه هست. فیه خلق آدم، در این روز الله آدم را خلق نمود. و فیه اهبط، در این روز الله آدم را از جنت به دنیا فرستاد. و فیه تیب علی، در همین روز جمعه رب العزت و الجلال توبه پدر ما حضرت آدم را قبول کرد. و فیه مات، در همین روز حضرت آدم از دنیا رفت. و فیه تقوم الساعه، در همین روز قیامت برپا می شود. رسول صلی الله علیه و سلم فرمود هر مسلمانی که در روز جمعه غسل بکند، خوشبویی استعمال بکند، لباس زیبایی بپوشد، حرکت کند به طرف مسجد برای ادای نماز جمعه، الله رب العزت و الجلال به هر قدمش ثواب 1 سال روزه را نصیبش میگرداند. 1 سال روزه به هر قدمی که به طرف مسجد در روز جمعه میگذاری و 1 سال عبادت شب را در نامه اعمالش نوشته میکند. یک بار با آواز بلند بگوین الحمدلله. امروز می رویم دوستان من، هوا سرد و زمین مرطوب، ولی امروز می رویم زندگی فرد و زندگی شخص را مورد مطالعه قرار می دهیم که تمام زندگیش پر از عشق بود، تمام زندگیش پر از محبت بود. اون شخصیت کی هست؟ اون شخصیت که قرار است درباره‌اش امروز صحبت بکنیم. و خدایی که محمد را به رسالت فرستاد، همه در طلب جنت هستند ولی بهشت در طلب اون شخص است. همه شوق جنت دارند، جنت شوق دیدار اون را دارد. همه آرزوی بهشت میکنند، بهشت در آرزوی او هست. همه در طلب رضای الله هستند، تلاش میکنند که الله را راضی بکنند. چقدر عزیزان ما از راههای دور آمدن برای چی؟ برای که الله را راضی بکنند، اما الله در طلب رضای اوست. این چه شخصیت است که الله میخواهد اون شخص راضی باشد؟ امروز مسلمان حج میکند، مسلمان گریه میکند، مسلمان تهجد میخواند، مسلمان صدقه میدهد، مسلمان جهاد میکند، مسلمان خون میدهد، مسلمان تمام زندگی خود را فدای دین میکند تا که رضای الله را به دست بیاورد. ولی قرار است اون شخصیتی که درباره‌اش امروز صحبت میکنیم، الله در طلب رضای اون است، در حالی که تمام بشریت رضای الله طلب میکنند ولی الله رضای اون را میخواهد. اون چه کسی است؟ ابوبکر صدیق. فدای تو شوم ای ابابکر، فدای تو شوم ای جان نثار محمد، فدای تو شوم ای عاشق نبی ما، فدای تو شوم ای محبوب نبی ما، فدای تو شوم ای محبوب رب العزت و الجلال. الله اکبر. رسول صلی الله علیه و سلم می فرماید، حدیث از معراج بیان می کند، حدیث از معراج بیان می کند، میگه من رفتم نزدیک جنت
دروازه های جنت را دیدم که بالای هر دروازه نوشته است این دروازه مخصوص روزه‌داران است، این دروازه مخصوص مجاهدان است، این دروازه مخصوص نمازگزاران است. در هر دروازه بالای دروازه نوشته هست که این باب به این دروازه مال فلانی هاست. 8 دروازه دارد جنت. وقتی این حدیث را بیان می کند در همین لحظه صدیق اکبر در مجلس حضور دارد، عرض می کند فدایت شوم یا رسول الله، آیا کسی هست که از 8 دروازه جنت داخل جنت شود؟ رسول خدا فرمود ای ابابکر، در روز قیامت 8 دروازه جنت انتظار قدوم تو را می کشند. انتظار قدوم تو را می کشد. عزیز من، بیاییم که این شخصیت را بشناسیم. کسانی که این شخصیت را می شناسند محبت این را در دل خود جا بدهند و حرکت کنند، مسیر این شخصیت را تعقیب بکنند به خدایی که محمد را به رسالت فرستاد. ما هم دنبال رو صدیق اکبر خواهیم شد. اسمش عبدالله است، اسم ابوبکر عبدالله است، کنیه ابوبکر است. کلان قبیله بود، به همین خاطر میگفتند ابوبکر. لقب دارد به نام صدیق چون راستگوست و در تمام زندگی خود یک بار هم دروغ نگفته و هر وقت که از نبی ما چیزی را میشنید بدون وقفه و درنگ تصدیق میکرد. به همین خاطر او را صدیق میگویند. و یک لقب دیگر به نام عتیق دارد، یعنی مردی که از آتش جهنم نجات پیدا کرده، مردی که آزاد شده از آتش جهنم و آتش جهنم او را مساس نمی کند. پدرش اسمش عثمان است، مادرش ام خیر سلمان نام دارد. این شخصیت معرفی کوتاهش همین است. می رویم داستان دعوت صدیق اکبر و داستان ایمان و محبت صدیق اکبر به نبی ما و جایگاه صدیق اکبر در اسلام را خدمت شما عزیزان عرض کنم. دوستان من، برمیگردد قضیه ایمان صدیق اکبر رضی الله تعالی عنه پیش از بعثت، پیش از این که رسول صلی الله علیه و سلم به پیامبری مبعوث شود. صدیق اکبر حرکت میکند به سرزمین یمن، به خاطر تجارت میرود به سرزمین یمن. در مسیر راه عالم نصرانی با صدیق اکبر روبرو میشود. وقتی به حضرت ابوبکر صدیق نگاه میکند، خیره خیره نگاه میکند. هنوز اسلام نیست، هنوز پیامبر ما صلی الله علیه و سلم مبعوث نشده. وقتی عالم نصرانی به صدیق اکبر نگاه میکند، برش میگه ای مرد، تو از اهل حرم نیستی؟ ابوبکر صدیق میگوید بله، من از اهل حرمم، از اهل مکه هستم. بعد میگه تو قریشی نیستی؟ ابوبکر صدیق میگه بله، من قریشی هستم. بعد میفرماید تو از قبیله تیم نیستی؟ میگه بله، من از قبیله تیمم. صدیق اکبر حیران میماند که این مرد کیست که تمام مشخصات مرا بیان میکند. بعد رو میکند به صدیق اکبر رضی الله تعالی عنه، میگوید دامن خود را بلند بزن که من شکم تو را ببینم. صدیق اکبر میگه به خاطر چی؟ میگه یک علامه باقی مانده، بعد برایت میگویم. صدیق اکبر میگوید قسم به پروردگار عالم که من دامن خود را بالا نمیزنم تا ندانم برای چی. این عالم نصرانی میگوید من در کتاب انجیل و تورات و کتابهای سابق مطالعه کردم و دیدم که پیامبر آخر الزمان محمد عربی، یک بار با آواز بلند، صلی الله علیه و سلم در عربستان در مکه مبعوث می شود به پیامبری و در کنار او مردی است که چهره سفید دارد، چهره لاغر دارد، بدن لاغر دارد. یار و مددگار او در این رسالت و در این دعوت در کنار محمد اون می باشد. و من در سیمایتون نشانه آن را می بینم. صدیق اکبر دامن را بالا می زند، می گوید نشانه دیگرش همین است که بالای نافش یک خال دارد.
وقت دامن را بالا میزند میگه قسم به پروردگار که اون تو هستی. بعد میگوید با حذر باش که اگر اون پیامبر مبعوث شد اولین فرد باشی که باید به اون بیعت بکنی. صدیق اکبر سراسیمه برمیگردد به خانه، سراسیمه برمیگردد به مکه. وقتی به مکه می آید پرسان میکند اهل مکه را که آیا کسی دعوای نبوت نکرده؟ ابو جهل و سران قریش میگویند که ما انتظار تو میکشیدیم، تو بهترین خطیب و سخندان هستی. یتیم ابو طالب فدای تو شام ای محمد صلی الله علیه و سلم، تو یتیم بودی ولی خدای عز و جل تو را معلم بشریت قرار داد. گفتن یتیم ابو طالب دعوا میکند که تمام بتان باطلن و خالق آسمان ها و زمین پروردگار من است. اون دعوای نبوت کرده، تو میتونی از پشش بر بیایی، تو خطیبی. صدیق اکبر سراسیمه این شب هم خواب میبیند، هنوز حرکت نکرده. شب خواب میبیند که نور از آسمان میآید و این نور مستقیما در خانه رسول خدا پایین میشود. بعد چند شاخه از این نور جدا میشود، یکی میآید به کعبه و یکی دیگر مستقیم به خانه ابوبکر صدیق میآید. حرکت میکند. صدیق اکبر روز میآید، جستجو میکند که رسول خدا را پیدا بکند. میگویند به خانه خدیجه است. وقتی که نزدیک می آید در را می زند، رسول خدا بیرون می شود. جان نثار محمد آمده، اون کسی که تمام زندگی خود را فدای محمد کرد صلی الله علیه و سلم. خدا ما را نبخشد که محبت بکنیم به کسی که دشمن صدیق اکبر است. وقتی حرکت می کند می آید پشت در رسول خدا صلی الله علیه و سلم، در را میزند. پیامبر بیرون می شود، میگوید ای محمد تو کجا هستی؟ من دنبال تو آمدم. میگویند تو دعوای نبوت میکنی؟ رسول خدا فرمود یا ابابکر انی رسول الله. ای ابابکر من رسول خدا هستم. صدیق اکبر میگوید برای رسالت خود چه دلیلی داری که من بپذیرم؟ رسول خدا میفرماید دلیل من همان شیخ یمنی است که در این سفر با اون ملاقات کردی. صدیق اکبر میگه من بسیار مردم را در یمن دیدم، مقصود شما منظور شما کدام شیخ است؟ رسول خدا میفرماید همان شیخی که 4 علامه به تو بیان کرد. صدیق اکبر دیگر تمام وجودش میلرزد، میگوید فدای تو شم، کی به تو خبر داد؟ میگه مالک آسمان ها و زمین. دستت را دراز کن که به تو بیعت کنم. دست رسول خدا دراز می شود. صدیق اکبر دست خود را به دستان نازنین محبوب ما رسول خدا صلی الله علیه و سلم می گذارد. بعد می گوید اشهد ان لا اله الا الله و اشهد انک رسول الله. این می شود ایمان صدیق اکبر که مسلمان می شود. الله اکبر. این بزرگ مرد وقت مسلمان می شود شب و روز خواب ندارد، شب و روز آرام ندارد. ابوبکر نمی خواهد تنها خودش به جنت برود. ابوبکر می داند رسالت دارد. ابوبکر می داند وظیفه از جانب پروردگار معول شده به ابوبکر که نباید کوتاهی بکند. شروع می کند می رود به دوستا و عزیزایی که داره دستشان را می گیرد، میگه بیاین به سوی اسلام، بیاین به سوی دین محمد صلی الله علیه و سلم. امروز از این قصه ها حصه باید گرفت. جوان من، اگر دوست داری، اگر عزیز داری، اگر کسی که یارت است، رفیقت است، دستش را بگیر. مثل ابوبکر باید زندگی کنی، مثل ابوبکر باید دعوت بکنی، مثل ابوبکر باید جان نثار باشی، مثل ابوبکر خود را فدای رسول الله بکنی، مثل ابوبکر محبت پیامبر در قلب تو موج بزند. 39 نفر می شود مسلمان ها. صدیق اکبر به پیامبر بزرگوار ما می گوید یا رسول الله چه می شود که دعوت را علنی کنیم؟ دعوت را علنی کنیم، آن مخفی دعوت میکنیم. میرویم در کنار کعبه به همه مردم کلمه توحید را میخوانیم و مردم را به سوی خدا یکتا دعوت میکنیم.
رسول خدا میفرماید نه ای ابابکر، هنوز اندکیم، نمیشود. آنقدر اصرار میکند که رسول خدا اجازه میدهد، همه بیرون میشوند، میآیند در جنب کعبه. حضرت صدیق اکبر اولین خطیب اسلام است، از جای خود بلند می شود، شروع می کند به سخنرانی که مردمان را به سوی خدای یکتا دعوت بدهد که در همین اثنا قریش و مشرکین یک بار هجوم می آورند به مسلمان ها را زیر لدکوب می گیرند و صدیق اکبر را به زمین می زنند. آنقدر می زنند صدیق اکبر را که کسی به نام عتبه ابن ربیعه هست، بوتای خود را می کشه از پای خود و به سر سینه صدیق اکبر می نشیند. آنقدر به صورتش می زند، آنقدر به صورتش می زند که بینی با صورتش فرق نمی شود. در همین لحظه قبیله تیم می آیند، عتبه را دور می کنند، مشرکین را دور می کنند، جسد بدون دم ابوبکر را انتقال می دهند، می آورند در خانه پدرش. صدیق اکبر بیهوش است، همه فکر می کنند که مرده است، دیگر جان در بدن ندارد. بعد از ساعتها صدیق اکبر رضی الله تعالی عنه چشمانش باز می شود. اولین سخنی که از زبانش کنده می شود، وقتی چشمش باز می شود، اولین سخنی که از زبانش کنده می شود می گوید محبوب من رسول الله در چه حال است؟ محبوب من رسول الله در چه حال است؟ تمام اهل خانواده ملامتش میکنن که تو به خاطر اون به این روز افتادی، هنوز از اون حرف میزنی. میگه به خدایی که محمد را به رسالت فرستاد، نه لقمه نان میخورم نه آب مینوشم تا جمال رسول الله را نبینم. میگوین ما او را ندیدیم که کجا هست. میگوین برو پیش دختر خطاب بروین، اون را گرفته بیاوریم. وقتی دختر خطاب را میآورند، میپرسد که رسول خدا کجا هست، خبرداری؟ میگوید مادرت اینجا استاد است، من راز را افشا نمی کنم. فدای اون شیر زنان تاریخ شوم که تمام روز شبها زندگی خود را در کف دست خود گذاشته بودند و از مولای ما محمد دفاع میکردند. میگوید مادرت است. میگه اشکال نداره بگو. میگه در فلانی جا قرار دارد، خانه ارقم ابن ارقم است. همین که هوا تاریکتر و تاریکتر می شود، صدیق اکبر به کمک دو نفر حرکت میکنند، مادرش و دختر خطاب حرکت میکنند، می آیند پشت دروازه ارقم. از داخل صدا می آید که کیستی؟ میگوید دلسوخته محمد است. صدیق اکبر آمده. وقت در را باز میکنند، رسول خدا صدیق اکبر را میبیند، از جای خود بلند میشود، او را در آغوش میگیرد و تمام اصحاب از جای خود بلند میشود، صدیق اکبر را در آغوش میگیرند. صدیق اکبر به رسول خدا نگاه میکند، میبیند که رخسار رسول خدا آسیبی ندیده، پیامبر صحیح و سالم است. میگوید یا رسول الله فدایت شوم، اگر چند بار ابوبکر بمیرد و زنده شود باک نیست، ولی به محبوب من باید ضرر نرسد. ای عاشقان دنیا، ای محبوبان دنیا، ای کسانی که دنبال عشق زنان هستین و دنبال عشق دختران هستین و دعوا میکنین، ما عشق داریم، در راه معشوق خود جان میدهیم، بیاییم که محبت را از صدیق اکبر باید آموخت که چه اندازه به نبی ما محبت دارد. زمان هجرت فرا میرسد. من این را مفصل صحبت کردم، فقط یک بخشش را میگویم. من این را میخواهم ثابت بکنم که صدیق اکبر رضی الله تعالی عنه کسی است که تمام زندگیش فدای محمد بود، خانواده‌اش فدای محمد بود، تمام صحتش فدای رسول الله صلی الله علیه و سلم بود. ای کسانی که امروز دعوای محبت صدیق اکبر میکنین، باید اگر دعوا میکنین علامه محبت به صدیق اکبر محبت به رسول خدا صلی الله علیه و سلم است. این داستان مفصل سرش صحبت شده، دیگر حرف نمیزنم، فقط یک بخشش. همون لحظه ای که حرکت میکنن میآیند به دهن غار ثور، به دهن غار ثور میآیند، رسول صلی الله علیه و سلم
در سفر هجرت مشرکین، کفار، صفاکان تشنه خون رسول خدا هستند. اونها هم حرکت کردن از پشت سر، که رسول خدا را تعقیب بکنن، ولی پیامبر با یار غارش می آید در کنار غار ثور. همون جا که در کنار غار می نشیند، صدیق اکبر می گوید یا رسول الله شما داخل غار نشوید که من بروم غار را آماده کنم. صدیق اکبر داخل غار می شود، غار را آماده می کند، تمام خس و خاشاکی که در داخل غار است همه را پاک می کند، بعد بیرون می شود. باز به فکرش می آید که سوراخ ها دارد این غار، مبادا از این سوراخ ها به مولای من گزنده برسد. دوباره حرکت می کند، یا رسول الله سوراخ یادم رفت. داخل غار می شود، می بیند سوراخ ها دارد، ازار خود را پاره می کند و لته های از ازار خود می گیرد و این سوراخ ها داخل می کند. دو سوراخ باقی می ماند. بعد بیرون می شود، می گوید فدای چوم یا رسول الله تشریف ببرین غار آماده هست. وقت رسول صلی الله علیه و سلم داخل غار می شود، پیامبر محبوب ما خیلی مانده شده، خیلی خسته شده. به صدیق رو می کند، می گوید من می خواهم کمی استراحت کنم. صدیق اکبر پای مبارک خود را دراز می کند، می گوید یا رسول الله سر مبارک خود را سر زانوی من بگذارید. رسول صلی الله علیه و سلم سر مبارک خود را به سر ران صدیق اکبر می گذارد، به خواب می رود. چی حادثه عجیبی، چه بهترین منظره که معشوق سر زانوی عاشق خوابیده است. در همین لحظه این دو تا غاری که در جلو صدیق اکبر است، هر دو پای خود را به این غار محکم می‌بندد که مبادا از این غار چیزی بیرون شود. بعد از لحظات که رسول خدا در خواب آرام رفته است، می‌بیند صدیق اکبر که چیز نرمی به پایش لمس می‌کند. پای خود را کم کنار میزند، می‌بیند که مار هست. وقتی می‌بیند که مار است، دوباره پای خود را محکم می‌بندد. حضرت عمر میگوید که اینو از صدیق من شنیدم که من پای خود را دوباره محکم به غار گذاشتم. در همین لحظه مار تلاش میکند که از این غار بیرون شود، نمیتواند. دیگر ناگزیر می شود، مار نیش محکم خود را به پای ابوبکر می زند. وقتی که این نیش به پای ابوبکر صدیق زده می شود، به خدایی که رسول الله را به پیامبری مبعوث کرده، از اول هم صدیق اکبر پای خود را محکم تر می گیرد. جم نمی خورد که رسول خدا بیدار نشود، سر و صدا نمی کند که رسول خدا بیدار نشود. این داستان عشق است، این داستان محبت است. ای کسانی که امروز مدعی محبت رسول خدا هستید، بیاییم محبت را از صدیق اکبر باید آموخت، از این شخصیت تاریخ باید آموخت، از این نفر دوم اسلام باید آموخت. از اول هم پای خود را محکم تر می گیرد، چون این زهر از انگشت پای ابوبکر حرکت می کند، در تمام وجود ابوبکر پراگنده می شود، ولی ابوبکر تکان نمی خورد که رسول خدا بیدار نشود. تا آنقدر فشار می آورد که قطرات اشک صدیق اکبر به گونه های نازنین محبوب ما می چکد. وقتی این قطرات اشک به گونه های محبوب ما می چکد، رسول خدا چشما را باز می کند، می فرماید مالک یا ابابکر، ای یار من، ای ابابکر چی شده، چرا گریه می کنی؟ می گوید اگر از ما کسی پرسان کند، اگر پدر ما باشد، اگر مادر ما باشد، اگر معشوق ما باشد،
وقت به ما صدمه برسد، وقت از ما پرسان کند که چی شده، در حال میگیم فلان درد به ما رسیده، فلان غم به ما رسیده، بدون وقفه. اصلا هیچ ادب در کلام خود هم نمی داشته باشیم چون مصیبت به ما رسیده. ولی صدیق اکبر چون عاشق واقعی هست، در همین لحظه هم ادب را ببینیم. چی شده ای یار من؟ چرا گریه میکنی؟ عرض میکند یا رسول الله لدغت فداک ابی و امی، پدر و مادرم فدایت، پدر و مادرم فدایت، مرا مار نیش زده است. پدرم فدایت، مادرم فدایت، مرا مار نیش زده است. رسول خدا میگوید پای خود را بیاور نزدیک. وقتی صدیق اکبر پای خود را نزدیک میآورد، لعاب دهن نازنین خود را میگیرد، به شست ابوبکر میگذارد. ابوبکر صدیق میفرماید که من قسم آرام شدم گویا که از مادر تولد شده باشم. عزیز من، این را میگویند محبت به رسول الله. اقبال، خدا رحمتت کند. در مسلمان شأن محبوبی نمان، خالد و فاروق و ایوبی نمان. ای تو را فطرت ضمیر پاک داد، از غم دین سینه صد چاک داد. تازه کن آیین صدیق و عمر، چون صبا بر لاله صحرا گذر. تازه صدیقان این امت شوی، بحر دین سرمایه قوت شوی. سوز صدیق و علی از حق طلب، ذره عشق نبی از حق طلب. الله اکبر. خدا رحمتت کند ای اقبال. عزیزان من، دوستان من، شما همه عاشقان محمد هستید صلی الله علیه و سلم، ولی بیاییم مثل صدیق اکبر محبوب خود را دوست داشته باشیم. مثل صدیق اکبر محبت بکنیم به رسول خود صلی الله علیه و سلم. حضرت عمر میگوید من تلاش کردم که در یک میدان از میادین از ابوبکر صدیق سبقت بجویم. یعنی در هر میدان صدیق اکبر از من اول بود. من تلاش کردم که از صدیق اکبر سبقت بجویم و از اون پیشی بگیرم، تا اینکه غزوه تبوک اتفاق می افتد. رسول خدا صلی الله علیه و سلم عرض می کند به یارانش ای اصحاب من، غزوه تبوک نزدیک آمده، شما مجاهدین اسلام را تجهیز بکنین، به مجاهدین اسلام کمک بکنین، هر که هر چیز دارد کمک بکند. حضرت عمر مالدار است ولی ابوبکر صدیق مال ندارد. 40,000 درهم داشت وقت مسلمان شد. 40,000 درهم پول خیلی زیادی هست. همه را فدای محمد کرد صلی الله علیه و سلم، همه را فدای دین رسول خدا کرد. حضرت عمر گفت الان دیگر وقتش فرا رسیده که من از صدیق اکبر بروم جلو، از صدیق اکبر قدم خود را پیشتر بگذارم. حضرت عثمان نزدیک به 10,000 مجاهدین اسلام را تجهیز می کند. 10,000 مقدار 300 دینار می آورد به محضر رسول خدا، در طبق اخلاص می گذارد. رسول خدا اون دینارها را با دست خود بالا می کند. بعد می فرماید بعد از این عثمان هر چیز می کند بکند، جنت برایش واجب شد. عثمان هر چی می کند بکند، جنت برایش واجب شد. عمر می رود داخل خانه، دستور می دهد تمام مال خانه را جمع کنید. همه مال خانه را جمع می کند، حتی اگر لباس ها داشتن لباس ها را هم جمع می کند. حضرت عمر تمام زندگی خود را نصف می کند. حتی اگر 4
دست لباس داشت، 2 دست لباسش را یک طرف، 2 دست لباس دیگر را طرف دیگر میگذارد. تمام زندگی خود را نصف میکند. بعد میآید به محضر رسول خدا صلی الله علیه و سلم، میگوید یا رسول خدا برای مجاهدین کمک آوردم. صدیق اکبر هم میرود داخل خانه. فدای تو شوم ای ابابکر، چه کسی است که مقام تو را بگیرد؟ اگر فضیلت و مقام به شهادت می بود، حضرت علی شهید شد، حضرت عثمان شهید شد، حضرت عمر شهید شد، باید اینها از ابوبکر صدیق جلو می رفتند. اگر فضیلت و مقام و جایگاه را بدهیم برای جهاد، خالد ابن ولید تمام زندگی خود را به جهاد صرف کرد. سعد ابن ابی وقاص، ابو عبیده ابن جراح، قعقاع، اینها کسایی بودند که تمام زندگیشان در جهاد صرف شد، ولی به پای صدیق اکبر نمی رسند. بعد برات میگم چرا. اگر بدهیم فضیلت و مقام و جایگاه را برای فقر و بیچارگی، بلال خیلی فقیر بود، ابو هریره خیلی فقیر بود، صهیب رومی خیلی فقیر بود، ولی به ابوبکر صدیق نمی رسند. اگر مقام و جایگاه را به تکلیف و رنج و زحمت در راه خدا بدهیم، آل یاسر از همه زحمت کشیدن، حتی شهید شدن. اولین شهدای اسلام سمیه هست و یاسر است و بلال به سخت‌ترین شکنجه ها را دید، ولی به پای ابوبکر نمی رسد. الله اکبر. این شخصیت را بشناس عزیز من. بکر ابن عبدالله مزنی می فرماید، از علمای قرن دوم هجری هست، می فرماید مقام ابوبکر به دلش هست. قلب ابوبکر در اعمال قلوب ابوبکر از همه سبقت گرفته، چنان اخلاص داشت، چنان محبت داشت که از این واقعه و از این داستان مشخص می شود. حضرت عمر نصف زندگی خود را می آورد. چقدر سخت است که من به شما بگویم بروین عزیزان من برای خدا، برای مدرسه، برای حافظ، برای طلبه، برای مجاهدین کمک کنین. چقدر سخت است که داخل خانه بری 50% مال خود را بیاوری و 50% به خانه بگذاری. چقدر سخت است. امروز الله از مسلمان 2.5%، از 100% 2.5% زکات طلب کرده. امروز مسلمان حاضر نیست که زکات مال خود را بپردازد. امروز مسلمان حاضر نیست فقیری که در کنار خانه‌اش، یتیمی که در کنار خانه‌اش هست، بیوه‌زنی که در کنار خانه‌اش هست، خواهرش بیوه شده، آماده نیست که به خواهر خود کمک بکند، آماده نیست که شکم یتیم را سیر بکند. عمر می رود نصف مال خود، 50% مال خود را می آورد، به محضر رسول خدا عرض می کند یا رسول الله این کمک برای مجاهدین، این کمک برای اسلام. عزیز من، ای کسی که دعوای محبت صدیق و دعوای محبت عمر را دارید، از این 2 بزرگوار باید درس آموخت، از این 2 بزرگوار باید شجاعت آموخت، ایثار و فداکاری آموخت. حضرت عمر مال را می آورد، خوشحال است که امروز از ابوبکر جلو زده است. در همین اثنا صدیق اکبر می آید به محضر رسول خدا، چیزی که در خانه دارد و همه در طبق اخلاص می گذارد. پیامبر رو می کند به عمر، می گوید عمر چی آوردی و به خانواده چی گذاشتی؟ ما ابقیت لاهلک، برای اهل خانواده چی گذاشتی؟ فقلت مثله. حضرت عمر رضی الله تعالی عنه عرض می کند یا رسول الله، با آواز بلند صلی الله علیه و سلم، یا رسول الله نصفش را آوردم، نصف دیگر به خانواده خود گذاشتم. بعد رسول خدا رو می کند به ابوبکر صدیق، ای یار من، ای محبوب من، ما ابقیت لاهلک، برای خانواده خود چی را گذاشتی؟ این دیگر صدیق است. میگوید ترکت الله و رسوله، یا رسول الله تمام زندگی خود را آوردم،
حتی لباس بدنش را کشیده بود به محضر رسول خدا تقدیم کرد. یا رسول الله، در خانه الله را ماندم و رسول الله را ماندم. حضرت عایشه میگوید یک بار دیدم پدرم داخل خانه شد، تمام اموال خانه را جمع کرد، دیوارها را میپالید، سوراخ دیوار را میپالید. برش گفتم پدر جان چی را میپالی؟ گفت که رسول خدا کمک طلب کرده است. من تمام خانه را جمع کردم، در این سوراخ‌های دیوار میبینم چیزی نمانده باشد که همه را فدای محبوب خود کنم. میآید به محضر رسول خدا، یا رسول الله در خانه فقط الله و رسول مانده شد، دیگر چیزی نماندن. عمر میگوید در جا خوردم، بعد رو کردم به ابوبکر صدیق گفتم با تو نمی شود، با تو نمی شود، با ابوبکر نمی شود در هیچ میدان مسابقات. حضرت صدیق اکبر بعد از این حادثه دیگر چیزی ندارد، حتی لباس بدنش را کشیده، یک دانه شال را گرفته، تکمه نداشت، چند تا خار را گرفته به جای تکمه در لباس خود تکمه درست کرده. عزیز من، این شخصیت را بشناس، این محبوب خود را بشناس، این محبوب مولای خود را بشناس. در همین لحظه تشریف می آورد به محضر حضرت رسول خدا صلی الله علیه و سلم که در جای تکمه خار را در لباس خود بند کرده که بدنش برهنه نشود، که در همین اثنا امین وحی جبریل امین از آسمان ها می آید، از آسمان ها می آید. همین که به محضر رسول خدا تشریف می آورد، می گوید یا رسول الله. اینجا دیگر سخت از گفتنش. عرض می کند یا رسول الله، من از جانب خالق آسمان ها و زمین آمدم، من از جانب احکم الحاکمین اعدل العادلین ارحم الراحمین آمدم. ای رسول الله، پروردگارم میپرسد که چرا ابوبکر صدیق در جای تکمه از خار کار گرفته است؟ رسول خدا عرض میکند صدیق اکبر همه مال خود را فدای اسلام کرده است، همه مال چیزی ندارد. میگوید یا رسول الله، پروردگار عالم به ابوبکر سلام میرساند و بعد میگوید آیا ابوبکر از الله خود راضی هست؟ الله اکبر. همه در طلب رضای الله هستند، الله در طلب رضای ابوبکر صدیق. میگوید آیا ابوبکر از من الله راضی هست؟ ابوبکر فریاد میزند و چیخ میزند، میگوید پروردگار از تو راضیم، پروردگار از تو راضیم، پروردگار از تو راضیم. عزیز من، این است محبت صدیق اکبر رضی الله تعالی عنه به رسول الله صلی الله علیه و سلم. ای کسانی که محبت صدیق اکبر در دلتان هست، ای کسانی که تصمیم میگیرین که بعد از این مثل صدیق اکبر زندگی کنین، باید این گونه به رسول الله عشق بورزیم و این گونه به دین اسلام پابند باشیم. روز از روزها رسول الله صلی الله علیه و سلم، حدیث امام بخاری 466 است، در مجلس صحبت دارد. در بین صحبت میگوید پروردگار بنده ای را اختیار داده، بنده ای را الله اختیار داده بین دنیا و بین الله، ولی بنده الله خود را انتخاب کرده، دنیا را ترک کرده. در همین اثنا میشنوند که صدیق اکبر در گوشه مسجد به گریه شروع میکند. ابو سعید خدری میگوید من حیران ماندم که چرا این شیخ گریه میکند. یعنی رسول الله صلی الله علیه و سلم اشاره به مرگ خود میکند که رسول الله از دنیا میرود.
ولی شما میدانید که محبوب میداند چه اتفاقی میافتد، عاشق میداند که چه اتفاقی میافتد. همه در مجلس نشسته و آرام تماشا دارند، هیچ خبر نیستند، ولی صدیق اکبر به گریه می شود، به گریه می شود که محبوبش از دنیا می رود. صدیق اکبر گریه می کند، رسول خدا می فرماید لا تبکی ابابکر، گریه نکن، این من امن الناس، ای ابوبکر امینترین مردم در مال و در صحبت من تو هستی. ای ابابکر اگر در دنیا یک کس را دوست می گرفتم لاتخذت ابابکر، هر آینه ابوبکر صدیق را دوست خود می گرفتم. و بعد فرمود دروازه های از طرف مسجد نبی باز بود، هر کس از اون دروازه ها وارد مسجد می شدن. گفت کل دروازه ها را ببندین غیر از دروازه ابوبکر صدیق، تمام دروازه ها را ببندین غیر از دروازه ابوبکر صدیق. یک روز رسول صلی الله علیه و سلم در جمع اصحاب نشسته است، میگوید چه کسی است که امروز روزه گرفته باشد؟ صدیق اکبر از جای خود بلند شد، یا رسول الله من امروز روزه هستم. بعد نشست، باز رسول خدا فرمود چه کسی است که امروز صدقه در راه خدا داده باشد؟ باز صدیق اکبر از جای خود بلند شد، یا رسول الله من امروز صدقه دادم. باز در جای خود نشست، بعد رسول خدا فرمود چه کسی است که امروز به جنازه مسلمان اشتراک کرده باشد؟ صدیق اکبر از جای خود بلند شد گفت من یا رسول الله. بعد نشست، باز رسول صلی الله علیه و سلم عرض کرد چه کسی است که امروز مسکین را طعام داده باشد؟ صدیق اکبر از جای خود بلند شد گفت یا رسول الله من. پیامبر فرمود هر کسی این 4 کار را کرده جنت برایش واجب شد. عزیز من از هیچ کار خیر کوتاهی نمی‌کرد، از هیچ کار خیر کوتاهی نمی‌کرد. هر جایی که میدانست الله را راضی می‌کند، در هر جایی که میدانست رسول الله صلی الله علیه و سلم راضی می‌شود اون کار را انجام میداد. روز از روزها در جمع اصحاب نشسته بودند، هر کسی چیز میگفت. حضرت عمر گفت من 3 تا چیز از دنیا دوست دارم، علی گفت من 3 تا چیز از دنیا دوست دارم، عثمان هم گفت 3 تا چیز از دنیا دوست دارم. هر کدامش تشریحات میدادن. نوبت رسید به صدیق اکبر رضی الله تعالی عنه، عرض کرد من 3 تا چیز از دنیای شما دوست دارم. گفتم که چی چیز است و 3 تا چیز؟ الله اکبر. این را میگن محبوب، این را میگن عاشق، این را میگن مطیع، این را میگن فرمان بردار، این را میگن سر در کف، این را میگن جان نثار. گفت 3 تا چیز از دنیایتان دوست دارم. اول چیزی که از دنیایتان دوست دارم این است که هر روز قبل از همه جمال رسول الله را ببینم. میگه خانهش دورتر از مسجد النبی بود، وقت حرکت میکرد، شب که پیش از نماز صبح میآمد پشت در مسجد النبی انتظار میکشید که رسول خدا از حجره بیرون شود، اولین کسی که رسول الله را ببیند من باشم. اول چیزی که از دنیایتان دوست دارم این که چشمان من جمال رسول الله را ببیند. دوم چیزی که از دنیایتان دوست دارم تمام مالی که دارم فدای رسول الله. و سوم چیزی که از دنیایتان دوست دارم آرزو دارم که دختر من عایشه در نکاح رسول خدا باشد. جز رسول خدا چیز دیگر نداشت. تمام هم غم صدیق اکبر رسول خدا صلی الله علیه و سلم بود. اصلا نمی گذاشت که رسول خدا خفه شود حتی لحظه هم. و شما ببینید که چه مقام الله داد. دوم اسلام است، از چه جایگاهی برخوردار شد. رسول خدا هنوز در قید حیات است، هنوز از دنیا نرفته. ابدا نماز را صدیق اکبر جماعت داده، هنوز رسول خدا زنده است. ما از فضیلت علی انکار نمی کنیم. علی نور چشم ماست، محبوب دل ما هست. کسی که علی را دوست دارد الله را دوست دارد. کسی که با علی دشمنی می کند با الله و رسول دشمنی کرده است. ما از مقام و جایگاه حضرت عمر غافل نیستیم. بهترین جایگاه را داشت. نور چشم ماست عمر، تمام زندگی ما فدای عمر. و از مقام و جایگاه عثمان هم چشم پوشی نمی کنیم.
بهترین جایگاه را داشت. 2 دختر رسول خدا صلی الله علیه و سلم در نکاح عثمان بود. امام حسین بهترین جایگاه داشت، امام حسن بهترین جایگاه داشت. اما اینها یک طرف، تمام عالم یک طرف، همه اصحاب پیامبر یک طرف، از عمر گرفته تا قیام قیامت تمام مسلمین جهان را اگر ایمانش را بیاورین در یک کفه ترازو بگذارین، ایمان ابوبکر صدیق را در کفه دیگر بگذارین، ایمان کل جهان را بالا میکند. این از صدیق اکبر، ایمان کل جهان را بالا میکند. ایمان ابوبکر صدیق. کسی که امام میشود قانون همیست، قانون در فقه ما همیست. کسی که امام میشود امام معظف و مقرر است. اگر یک مفتی، شیخ الحدیث، شیخ الاسلام هم میآید باید پشت همین امام نماز بخواند. اگر در جای امام معظف نیست، امام مقرر نیست، چند تا شخص حضور پیدا کردن، یکیش عالم است، یکیش حافظ است، یکیش شیخ القرآن و الحدیث است، کدام شما به جماعت پیش میکنید؟ شما میشنم کدامش پیش میکنیم؟ یک شیخ القرآن و الحدیث است، یک حافظ قرآن است، یک عالم است. کدامش باید پیش شود؟ همون که شیخ القرآن و الحدیث است، یعنی از همه عالم بزرگ است. چرا شیخ القرآن و الحدیث از همه عالم بزرگ است، باید این پیش شود. چرا مقدمتر است، هم از لحاظ علم، هم از لحاظ احترام، هم از لحاظ قرآن، هم از لحاظ حدیث، هم تمام فرائض و واجبات و مفسدات نماز را میداند. شما ببینید صدیق اکبر رضی الله تعالی عنه جماعت میدهد. این را کی؟ اگر من بگویم حافظ قرآن پیش شود، تو عزیزی بگوی عالم دین پیش شود، اون یکی بگوید شیخ الحدیث پیش شود، احتمال داره سخن کل ما رد شود. سخن ما را قبول نکنین کسی دیگر را پیش کنین، سخن او را قبول نکنین کسی دیگر را پیش بکنین. اما شما میدانین که صدیق اکبر را کی موظف میکند و مقرر میکند که نماز بدهد؟ با آواز بلند رسول الله صلی الله علیه و سلم. آیا سخن رسول خدا را کس میتواند رد کند؟ نمیتواند کس رد بکند. چرا؟ و ما ینطق عن الهوا این هو الا وحی یوحى. پیامبر یک کلام از خود نمیگفت، هر آنچه میگفت از منبع نور و وحی میگفت. رسول الله صلی الله علیه و سلم در وقتی که مریض است دستور میدهد. هفته قبل هم گفتم، به حضرت عایشه میفرماید ای عایشه به اصحاب من بگو مرو ابابکر فلیصلی بالناس، به ابوبکر صدیق دستور بدهین که پیش نمازی بکند، عمر، عثمان، علی همه پشت اون نماز بخوانند. عزیز من، این جایگاه صدیق اکبر است. فقط چیزی که در اخیر میگویم اون این است که چی کار کرد که صدیق اکبر به این مقام رسید. این مهمتر از هم است. چه کار کرد که صدیق اکبر در این مقام رسید؟ امیدوار که از این لابلای صحبت گرفته باشین. کاری که صدیق اکبر کرد اطاعت از الله و رسول تا آخرین رمق زندگی. نعره تکبیر! ما در دنیا آمدیم برای اینکه چیز شویم. ما در دنیا نامدیم برای اینکه چیز ببریم. مولانا میفرماید مرد 30 سال زحمت کشید، 30 سال تمام زمین خرید، بعد 30 سال دیگر زحمت کشید، کاخ ساخت و قصر ساخت. وقت روز خواست حرکت کند بیاید داخل کاخ خود نقل مکان بدهد که شهربانی آمد، یعنی شاروالی آمد، برش گفتن که به شما اجازه نیست که اینجا نقل مکان بدهید. گفتن چرا؟ گفت شما قصر خود را سر زمین مردم آباد کردین، زمین شما او زمین است، فراموشش کردین. این قصر که شما ساختین سر زمین مردم است. عزیز من، ما 2 زمین داریم، یکی جسم، دیگر روح. ما تمام زحمت خود را، تمام کاخه ها و قصرهای خود را سر زمین جسم بالا کردیم. برای جسم بهترین تخت، برای جسم بهترین غذا، برای جسم بهترین موتر، برای جسم بهترین لباس، برای جسم بهترین شکر. ولی روح ما ویرانه شده، روح ما نابکار شده. اصلا قصر سر روح خود بالا نکردیم. چیزی که روح ما را آباد می کند محبت الله است.
چیزی که روح ما را آباد می کند محبت رسول الله صلی الله علیه و سلم است. چیزی که روح ما را آباد می کند اخلاص است. چیزی که روح ما را آباد می کند در همین سردی زمستان از راه دور داخل مسجد قسمت 4 با پای پیاده، وقت دروازه بسته، دروازه دکان بسته، این همه زحمت و تلاش اینجا آمدیم این روحتان را آباد می کنه. بگو الله اکبر. عزیزان من از این بیشتر وقتتان را نمیگیرم چون وقت هم تیر شد و هوا هم سرد است. الله به هر قدمتان اجر بزرگ نصیبتان بگرداند. الله محبت واقعی خود را و محبت واقعی حبیب خود را در دلهای ما بیاندازد.